أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا. در جلسه گذشته و درس گذشته ربط و مناسبت سوره مبارکه بقره با سوره فاتحه اعلام شد که یکی از اون مناسبت ها این بود که در سوره فاتحه خواندیم اهدنا الصراط المستقیم، بار الها ما را بر صراط مستقیم راهنمایی بفرما و گامزن بفرما. الله عزوجل در ابتدای این سوره صراط مستقیم را مشخص می فرماید ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این کتاب هست که هیچ شکی در اینکه از جانب رب العالمین هست نیست و هدایت هست برای متقیان. اما سوره مبارکه بقره سوره ای هست که فضائل بسیار زیادی در رابطه با این سوره مبارکه در احادیث شریف داریم. در روایت صحیح مسلم هست رسول مکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید اقرأوا سوره البقره، سوره بقره را بخوانید، همیشه بخوانید. فإن أخذها برکه، گرفتن این سوره و دریافت این سوره برکت است. و ترکها حسره، و ترک این سوره حسرتی برای انسان میماند. ولا یستطیعها البطله، افراد باطل نمیتواند این سوره را بخواند و این سوره را داشته باشد. پس بر اساس این فرموده رسول الله صلی الله علیه و سلم این سوره ای هست که در خواندن و فرا گرفتن این سوره برکاتی ان شاء الله در زندگی می آید. و روایت دیگری هست که فرمود لكل شیء سنام و سنام القرآن البقره، هر چیزی کوهانی دارد، یعنی یه علامتی، یه برآمدگی دارد و کوهان قرآن مجید سوره بقره هست. سوره بقره را انسان میخواند، بالخصوص کسی که هر روز سوره بقره را بخواند، الله عزوجل هر حاجتش را، هر مرادش را برآورده میکند، هر مشکلش را الله حل میفرماید. و این یکی از تجربه های انسان های صالح است که همیشه در زندگیشون داشتند، همیشه سوره بقره را میخوانند. این سوره مبارکه آغاز میشه با حرفی از حروف مقطعات. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم همونطوری که در اول سوره های حوامیم عرض کردم از حروف مقطعات هست و معنای اینها را بغیر از الله عزوجل هیچ کس نمی داند. امام رازی در تفسیر کبیر
و علامه آلوسی در تفسیر روح المعانی نوشتن هذا علم مستور و سر محجوب. این الف لام میم دانستن و این علمی هست که مستور و پوشیده هست و سری هست محجوب و مخفی. استأثر الله تبارک و تعالی به. خداوند در این علم و در اینکه مراد الله چی است فقط الله میداند و بس، بغیر از الله کسی نمیداند. گرچه بعضی از علما تأویل کردن، توجیه کردن، اما این تأویلات و توجیهات اجتهادی هستند، از طرف خودشون هستند، از آن حضرت صلی الله علیه و سلم منقول نشدند. به عنوان مثال بعضی میگویند الف لام میم، الف یعنی الله، لام جبرائیل، میم محمد. الله این قرآن را به وسیله جبرائیل بر محمد صلی الله علیه وسلم نازل کرد و شبیه اینها یه سری چیزهایی هستند که به هر حال سند ندارند و بعضی ها شاید اعتراض بکنند که خب چیزی که نامفهوم است. بعضی هم اعتراض کردند، بعضی از معاندین و مخالفین، چیزی که نامفهوم است و معنایش مشخص نیست چرا در قرآن مجید آمده؟ اصلش اینه که اینها برای امتحان هستند که ما علم اینها را به خدای عزوجل بسپاریم. بسیاری از احکام هستند در اسلام که ما انجام میدهیم فلسفهشون را میدونیم. مثلا نماز میخوانیم، خب فلسفهش را میدونیم. نماز کرنشی هست، تواضعی هست در محضر خالق ما. و روزه میگیریم فلسفهش را میدونیم، زکات میدهیم فلسفهش را میدونیم، حکمتش را، علتش را، منافعش را، فوائدش را میدونیم. اما بسیاری از احکام هستند که انجام میدیم اما حکمت و فایدهش را نمیدونیم. چرا انجام میدیم؟ الله فرموده. ما یک بنده محض هستیم، چه بدونیم برای چی انجام میدیم چه ندونیم انجام میدیم چون الله فرموده. مثلا شما تشریف میبرید به حج بیت الله، اونجا جمرات را میزنید. جمرات نمادهایی هستند، خب چرا میزنید؟ فایدهش چی؟ الله بهتر میداند. یا بین صفا و مروه شما سعی میکنید، الله دستور داده، لذا حکمتش علتش نمیدونیم. پس هر چیزی حکمتش نمیدونیم. بس اکثر آیات قرآن مجید معنایشون، مفهومشون، مرادشون معلوم است. چند کلمه محدود هستن نمیدونیم، مثل همون احکام الله بهتر میداند. الله که در قرآن فرموده ما هم تلاوت میکنیم، بهشون ایمان داریم، اما مرادشون را الله عزوجل بهتر بداند و این حروف مقطعات از همونها هستند. لذا الله عزوجل می فرماید در مقدمه این سوره مبارکه ذالک الکتاب لا ریب فیه. ذالک الکتاب مبتدا هست، لا ریب فیه خبر هست. الله می فرماید این کتاب شکی در این نیست. در چی شک نیست؟ لا ریب فیه من رب العالمین در آیه دیگه آمده. در این شک نیست که از جانب رب العالمین است، نازل کرده رب العالمین هست. در این هیچ شکی نیست. هدی للمتقین، هدایتی هست برای متقیان. قرآن در واقع هادی هست، هدایت کننده هست. هدایت مصدره اما مبالغتاً گفته شده. مثلا مثل این هست که زید عالم هست، یکی میگه زیدون عالمون، اما کسی مبالغه میکنه اینقدر عالم هست که اصلا خود علم درست شده، میگن زیدون علمون، زید خودش یک علمیه، زیدون عدلون. پس این به همون معنی است. اصل هادی هست، ولی از بس که هدایت میکنه مبالغتاً گفته هدن. خود هدایت همین قرآن است، در حالی که قرآن هدایت کننده هست. بله، هدی للمتقین. حال قرآن برای متقین هدایت است
یا برای همه مردم. در آیه دیگری آمده هدی للناس، برای مردم هدایت است. حال برای مردم هدایت هست، هدی للناس عامه مردم هستند، متقین خب خاص هستند. البته مراد از متقین الصائرین الی التقوی، اونهایی که به سوی تقوا می روند، اونهایی که راه تقوا را انتخاب کردند. اونی که خودش متقی شده خب کامل است، پس کسی که رهرو راه تقوا است. اما اون سوال اول موند که هدایت برای مردم هست یا برای متقین هست. قبلا خدمت شما عرض کردم که هدایت به دو معنا هست، یکی به معنای راه نشان دادن است و یکی این که اون کسی که دنبال هدایت است او را به مطلوب، به مقصود رساندن است. اونجا که آمده هدی للناس، همه مردم را هدایت است، به این معنی که همه مردم را راه نشون میده، چه اون مردم مسلمان باشند، مسیحی باشند، یهودی باشند، هندو باشند، مشرک و یهود باشند، هر چی باشند راه به اونها نشون میده. اونجا به معنی ارائت الطریق است. اما اینجا که هدی للمتقین که مستفیدین را ذکر کرده، کسانی که اهل تقوا هستند اونها را هدایت اینجا به معنی ایصال الی المطلوب است، یعنی اونها را میبرد و بر مسیر هدایت قرار میدهد. خب اینجا الله عزوجل برای متقین چند صفت بیان فرموده، بیان صفات متقین. اولین صفت الله می فرماید الذین یؤمنون بالغیب، متقین آنهایی هستند که ایمان می آورند بالغیب، بغیب. ایمان بالغیب، مراد از غیب چی هست؟ ای ما غاب عنهم، اون چیزی که از اونها غائب هست، اون چیزی که اونها نمی بینند، به اون ایمان دارند. یؤمنون بالغیب. عرض کنم که بسیاری از ایمانیات اونهایی هستند که ما ندیدیم، ذات خدای عزوجل، قیامت، بهشت، دوزخ، ملائکه. لذا اونهایی که الغیب، غیب معنیش چیه؟ غیب را علامه آلوسی اینطور ترجمه کرده الغیب ما لا یقع تحت الشعور. غیب آن است که تحت شعور نمیاد. تحت شعور، شعور چی هست؟ مثلا با چشم دیده نمیشه، با گوش شنیده نمیشه، تحت یکی از این حواس خمسه نمیاد. ما لا یقع تحت الشعور ولا یقتضیه بداهة العقل، یعنی عقل بدیهی و عقل ضروری اون را نمیفهمد، نیاز به نظر و فکر داره، نیاز به از کنم تدبر داره، نیاز به تفکر داره. اینطور که بگیم انسان نمیفهمد. پس اونی که ساده ساده فهمیده نمیشه و همچنین با چشم و با گوش دیده و شنیده نمیشه، اون غیب است. چون الله فرموده ما هم اونها را قبول داریم، ایمان داریم. پس این هست ایمان بالغیب. الذین یؤمنون بالغیب، متقین صفتشون این، اولشون اینه که آنها ایمان دارن به غیب، یعنی به محض گفته رسول الله صلی الله علیه و سلم باور کردند، تصدیق کردند، قبول کردند. و دوم و یقیمون الصلاة، اول ایمان، دوم عمل، قوه اعتقادیه، و یقیمون الصلاة، قوه عملیه، و برپا می دارن نماز را. یقیمون الصلاة را تفسیر جلالین اینگونه تفسیر کرده. ببینید قرآن نفرموده و یصلون، نماز می خوانند، هر جا اقامه صلات آورده. خدای عزوجل از ما فقط نماز خواندن نخواسته، اقامه صلات. اقامه صلات
تفسیر جلالین تفسیر کرده یعنی یأتونها بحقوقها. فقط نماز بخوانیم کافی نیست، نماز را انجام بدیم با تمامی حقوقش. حقوقش اون شرایطی که قبل از نماز هستند، از طهارت بدن گرفته تا طهارت لباس، تا طهارت مکان، تا روبرو شدن به قبله. و عرض کنم که باز در داخل نماز ارکانی که هستن غیر از فرائض، خشوع، خضوع، تعدیل ارکان، متوجه شدن به خدا، نماز را سر وقت خواندن، اول وقت خواندن، با جماعت خواندن، تمام حقوقی که برای نماز هست همه را انجام دادن را میگن اقامه نماز. به همین خاطر هر جا خداوند فرموده اقیم الصلاة، نماز را اقامه بداری، نه فرموده صلوا الصلاة، نماز بخونید. مطلق خواندن مورد قبول نیست. پس الله می فرماید الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة، متقین آنهایی هستند که ایمان بالغیب دارند، به غیب ایمان می آورند، و یقیمون الصلاة، و نماز را اقامه می کنند، یعنی نماز را با تمامی حقوقش ادا می کنند. این دو. سوم و مما رزقناهم ينفقون، از آنچه که ما به آنها رزق دادیم آنها خرج می کنند. آنچه که ما به آنها رزق دادیم، اینجا الله عزوجل جمله را و دستوری را ذکر کرده که دلیلش در خود همین جمله هست. ببین چرا باید مال خرج کنی؟ چون الله میفرماید ما به شما دادیم، ما مال را هم به شما دادیم، دستور را هم به شما دادیم. انسان وقتی که بر این خیال و گمان باشد که این مال مال من نیست، این را خدا به من داده، وقتی که خدا به من داده همون خدا دستور داده چطور خرجش بکنم، پس خرج کردن طبق دستور خدا آسانتر میشه. پس سومین صفت این هست که از بعضی من تبعیضی است، از بعضی از اون مالی که ما بهشون دادیم خرج میکنند. منظور چیه؟ آیا زکات است؟ بعضی از مفسران گفتند بله مراد زکات است، اما بیشتر مفسران میگن منظور زکات نیست، همه نوع خرج کردن است. هر خرج کردنی که بر انسان لازم و واجب است، از خرج کردن برای اهل و عیال، برای پدر و مادر در جهت صله رحمی، خرج کردنی که انسان به گرسنه‌ای، به فقیری، به یتیمی خرج می کند، خرج کردنی که انسان به عنوان زکات که فرض است میده، خرج کردنی که انسان به عنوان فطریه میده که واجب است، خرج کردنی که انسان به عنوان نذر میده که واجب هست. هر کسی که بر شما لازم است که بر او خرج بکنید، همه اینها مما رزقناهم است. کسی برای اهل و عیالش، برای بچه های خردسالش، برای زن و فرزندش، اینها هم از مما رزقناهم ینفقون داخلند. پس تفسیر خازن، تفسیر ابن کثیر اینجا عبارت مفصلی نوشته و اول التأویلات بالآیه و احقها بصفت القوم، بهترین توجیه و تأویل و تفسیر و مناسب ترین که این قوم را الله اینجا تعریف کرده این است که ان یکون کانوا لجمیع اللازم فی اموالهم مؤدین، هر چیزی که در مالشون لازم هست اون را ادا بکنن. مثلا کالزکات، بله مثل زکات، او نفقت من لزمته، یا نفقه اون کسی که لازم است، من اهل و عیال و غیرهم ممن تجب علیه نفقته، چه اهل عیال یا کسانی دیگه که نفقه بر او لازم است، من بالقرابه والملک و غیر ذلك، یکی مثلا خویشاوند، یک جای غلامی هست که مملوک انسانه، همه اینها هست. و علامه خازن نوشته و يدخل فيه انفاق الواجب كالزکات والنذر والانفاق على النفس، تمام نفقات مثل زکات کسی نذر میکنه، کسی بر خودش خرج میکنه، و علی من تجد نفقته علیه، و همچنین الانفاق فی الجهاد و اذا وجب علیه،
در جهاد اگر واجب بود، والانفاق فی المندوب یعنی وهو صدقه التطوع، انفاق نفلی و مواسات الاخوان و همدردی کردن با برادران، و هذه كلها مما یمدح بها، همه از اون مواردی هست که اینجا مورد مدح و تعریف قرار گرفته. پس همه نوع خرج کردن های جایز، چه مستحبند، نفلند، واجبند، فرضند، برای خود و اهل و عیال است، برای خویشاوندان و پدر و مادر است، برای بقیه فقرا و مساکین هست، برای مسجد هست، برای مدرسه هست، برای جهاد هست، همه را شامل میشه. لذا این صفت سوم است. و مما رزقناهم ينفقون، از آنچه که ما رزق دادیم به آنان خرج میکنند. و چهارمین صفت، والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک، همچنین ایمان به قرآن و به بقیه کتابهای پیشین. متقین اینها هستند، آنهایی که ایمان می آورند به آن کتابی که نازل شد به سوی تو ای محمد صلی الله علیه و سلم، و ما انزل من قبلک، آن کتاب هایی که نازل شده قبل از شما، به تورات، به انجیل. ببینید از این آیه بسیاری از مفسرین استدلال گرفتند بر ختم نبوت، بر اینکه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آخرین پیامبر هست، کتاب ایشون آخرین کتاب است، بعد از ایشان نه نبی می آید نه کتابی می آید. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه اگر در آینده کتابی می آمد به او هم اشاره می شد، اگر در آینده پیغمبری می آمد به او هم اشاره می شد. چنانچه سیدنا عیسی علیه السلام در سوره صف شما خواندید که فرمود که من آمدم، من رسول خدا هستم، تورات را که قبل از من هست، تورات را هم به او ایمان دارم و او را تصدیق می کنم، و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، و شما را مژده می دهم، یعنی شما باید ایمان بیاورید به اون رسولی که بعد از من می آید و اسمش احمد است. پس عنایت دارید که وقتی که رسولی که بعد از ایشون می آید به او اشاره میکنه، اگر بعد از رسول الله رسولی بود حتما اشاره میشد. پس این آیه دلیل است بر این که نبوت بر ایشون ختم شده، ایشون خاتم النبیین هست و خاتم الرسل است، و کتاب ایشون که قرآن باشه خاتم الکتب است. و صفت پنجم اهل ایمان، و بالآخرت هم یوقنون، و به آخرت آنها یقین دارند، باور دارند، آخرت را هم قبول دارند و یقین دارند. لذا کسانی که دارندگان این صفات هستند، متقین، 5 صفت برایشون ذکر شد. الله عزوجل حال ثمره تقوا و ثمره این صفات را بیان می‌فرماید. کسانی که دارنده این صفات باشند اونها را مژده میده. الله می‌فرماید اولئک علی هدی من ربهم، این افراد یعنی دارندگان این صفات، کسانی که به این صفات متصفند، علی هدی من ربهم، بر هدایتی هستند از جانب ربشان. این ثمره دنیویه هست، در دنیا اینها هادی، اینها بر هدایتند، مهتدی هستند، هدایت یافته هستند. و نتیجه اخروی و اولئک هم المفلحون، این نتیجه اخروی هست بنویسید. و این گروه هستند هم المفلحون، فقط اونها هستند رستگاران، ای فی الاخره. پس اینهایی که در دنیا بر هدایتند و در آخرت جز کامیاب ها و رستگارها هستند، کیا هستند؟ کسانی که متصفند به این صفات. تفسیر ابن کثیر نوشته ای المتصفون بما تقدم من الایمان بالغیب و اقام الصلاة والانفاق من الذین رزقناهم، کسانی که متصف به این صفات هستند که ایمان بالغیب دارند، نماز
را ادا میکنند، انفاق میدن، اینها علی هدی من ربهم. تفسیر معالم هم نوشته اهل هذه الصفات، دارندگان این صفات، اولئک هم المفلحون، اینها هستند مفلحون. المفلحون با توجه به اینکه خبر همیشه نکره می آید، کسانی که علم عربی خواندند و علم نحو خواندند، اما اینجا هم حصر آمده و هم خبر معرفه آمده. معنایش این است که اینها در فلاح و کامیابی کامل هستند. یدل علی انهم الکاملون فی الفلاح، در فلاح و در موفقیت کاملند. کسانی که اینها کسانی هستند که مرتکب گناه نمی شوند، مرتکب کبائر نمی شوند، گناه کبیره نمی شوند. از اینجا استدلال گرفتم بسیاری از مفسرین من جمله علامه قاضی ثناء الله پانیپتی در تفسیر مظهری که هر کسی که مسلمان هست اما گناه کبیره می کند او هم مفلح است، او هم کامیاب است، اما فلاح کامل ندارد، کامیابی کاملی ندارد. نوشتند یدل علی انهم الکاملون فی الفلاح هم المفلحون، دلالت می کند که اینها در فلاح و در رستگاری کامل هستند. فیلزم ان یکون صاحب الکبیرة غیر کامل فی الفلاح، از این لازمیت که کسی که گناه کبیره می کند اون از نظر فلاح و رستگاری کامل نیست. کامل اون کسی هست که متقی باشد، به این صفات متصف باشد. الله عز وجل اینجا که درباره قرآن فرمود هدی للمتقین، به طبع آن صفات متقین را بیان فرمود. 5 صفت برای متقین بیان شد که ایمان بالغیب دارند، نماز میخوانند، انفاق میکنند، به کتابهای گذشته هم ایمان دارند، به قرآن هم ایمان دارند، به کتابهای گذشته و قرآن ایمان دارند، به آخرت هم یقین و باور دارند. این 5 صفت مال متقین هست. خب پس اینا متقین مؤمنین هستند. وقتی که بحث مؤمنین در این آیات شریف آمد، اون گروه هایی که در مقابل مؤمنین هستند اونها را هم به تبع ذکر می‌فرمایند. 2 گروه دیگه هستند در مقابل مؤمنین. یک گروه کافرین، اینها ایمانشون کامل هست، ایمان خودشون را ابراز و اظهار کردند. گروه دوم کافرین، یعنی هیچ ایمان ندارند، کفرشون را ابراز کردند، اظهار کردند. پس گروه بعد از مؤمنین چی هستند که ذکر میشن؟ کافرینند. سومین گروهی هست که اینها بظاهر مؤمنند اما در باطن کافرند. این گروه کی هستند؟ منافقین. اینها را منافق میگویند. بعد از مؤمنین ذکر کافرین میاد و بعد از کافرین ذکر منافقین میاد. اما شما در این آیات خواهید خواند که صفات منافقین یه مقدار بیشتر بیان شده، چون نیاز هست توجه بیشتری به نفاق و اهل نفاق بشه. اونقدر که مسلمانان و اسلام از نفاق ضربه خورده و میخورد، از کفار و کافرین ضربه نمیخورد، چون کافر ظاهر و باطنش یکیه. او ظاهرش چیزی دیگه است، باطنش چیزی دیگه است. جلوی انسان خوبه، از پشت خنجر میزند، اون خطرش بیشتر است. به این خاطر بیشتر پرداختن به موضوع منافقین که بعد از این میاد. لذا گروه دوم کفار، الله عزوجل درباره کفار چی میفرماید؟ الله میفرماید ان الذين كفروا، همانا کسانی که کفر کردند، سواء علیهم، برابر است بر آنان، اانذرتهم، اینکه بترسانی آنها را ای پیامبر من،
ام لم تنذرهم، یا اینکه نترسانی، چه بترسانی چه نترسانی، چه انذار کنی چه انذار نکنی، چه بیمشون بدی چه بیمشون ندهی، لا یؤمنون، اونها ایمان نمی آورند. بنویسه به دلیل عناد. به دلیل چی؟ ضد و عناد. پس کفار را بترسونی یا نترسونی اونها ایمان نمی آورند. حال بر مفهوم این آیه یه اعتراضی و یه سوالی مطرح میشه، اون اینه که خدای عزوجل درباره کفار فرموده که اونها را بترسونی یا نترسونی اونها ایمان نمی آورند، در حالی که خیلی از کفار ایمان آوردند. تمامی مسلمانانی که در صدر اسلام ایمان آوردند مگر اینها کافر نبودند؟ اول کافر بودند، یا مشرکین مکه بودند، یا بعضی ها یهودی بودند، یا بعضی ها مسیحی بودند، ایمان آوردند. چطور الله عزوجل می فرماید کافران ایمان نمی آورند؟ هنوز امروز هم خیلی از کفار ایمان می آورند، خیلی از مجوس و آتش پرستا ایمان می آورند، خیلی از هندوها ایمان می آورند، خیلی از مسیحیان و یهودیان ایمان می آورند، خیلی از مشرکان ایمان می آورند. پس چطور قرآن میگه ایمان نمی آورند؟ جواب این اشکال و این سوال اینه که مراد از الذین کفروا مطلق کفار نیستند، مطلق کفار نیستند، بلکه کفار خاص هستند. کسانی که با ادبیات عرب آشنا هستند میدونه همونطوری که الف لام هم میتونه استغراقی باشه، عام باشه، جنسی باشه، عهد خارجی باشه، خاص باشه. این الذین کفروا که اسم موصول است هم میتونه هم عام باشه، همه کفار مراد باشن، هم میتونه خاص باشه. کفار خاص، کفاری که در ذهن هستند، کفاری که اونها مراد هستند. پس مراد از این کفار مطلق کفار نیست، زیرا هزاران کافر بن آن حضرت صلی الله علیه و سلم ایمان آوردند و هنوز ایمان می آورند. پس مراد از این کفار کدوم کفار هستند؟ آنهایی که حق را شناختند و از روی عناد انکار کردند. خوب دقت بفرمایید، حق را شناختند، تشخیص دادند و بعداً از روی عناد چی کردند؟ انکار کردند. به این خاطر شیخ ما رحمه الله اینجا نوشته ان الذین کفروا، کسانی که کفر کردند، ای ستروا الحق عنادا، حق را عنادا چی کردند؟ مخفی کردند. شناختن پیغمبر را که پیغمبر خداست، شناختن قرآن را کتاب خداست، شناختن توحید را که فرمان خداست، اما عنادن از روی ضد و عناد چی کردند؟ اینها مخفی کردند. پس اینها را که عمدن عناد کردند سواء علیهم، بر این افراد مراد مثل کی؟ مثل اونهایی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سالها اونها را تبلیغ کرد اما اونها مخالفت کردند، اونها عناد کردند، اونها به جای ایمان جدال بالباطل کردند، مثل ابو جهل، ابو لهب، عتبه، شیبه، امیه، نضر ابن حارس. عرض کنم خدمت شما که مثل یهودیا حیی ابن اخطب، مثل کعب ابن اشرف، این کلگنده های مشرکین و یهودیان، اینایی که کفار بودند می شناختند رسول الله را ولی عمدن چی می کردند؟ حق پوشی می کردند. اینها مراد هستند. پس افراد خاص مراد هستند. خب الله می فرماید سواء علیهم، بر اونها برابر است. انذرتهم، اینکه اونها را انذار بفرمایی، ام لم تنذرهم، یا انذار نفرمایی. لا یؤمنون، این نتیجه دنیویشون هست. اونها ایمان نمی آورند، اونها تسلیم نمی شوند. چرا؟ اینجا پایینش بنویسی به دلیل عناد، که به دلیل عناد اونها ایمان نمی آورند. حال الله عزوجل علت را بیان فرموده چرا ایمان نمی آورند.
الله میفرماید ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم. علت این هست که الله مهر زده، مهر جباریت. مهر جباریت را قبلا توضیح دادم. الله مهر جباریت زده که این مهر اونها را از ایمان محروم قرار داده. این مهر را زده علی قلوبهم، بر دلهای اونها، لذا حق را نمی فهمند. و علی سمعهم، بر گوشهای اونها حق را نمی شنوند. و علی ابصارهم غشاوة، و بر چشمان اونها پرده ای هست. بر چشمان اونها پرده ای هست. این نتیجه دنیوی هست. اولین سوال که چرا برای دل و گوش ختم استفاده فرمود؟ ختم به معنی مهر. و برای چشم پرده استفاده فرمود. چون که قلب یک چیزی است که انسان یک مطلبی را میتونه از هر جهت بفهمه، راست باشه، چپ باشه، جلو باشه، پشت سر باشه، بالا باشه، پایین باشه. مطلب را انسان با قلب میتونه از هر جهت باشه. صدا را هم انسان میتونه از هر طرف، اینجا نشستم از پشت سر صدای میاد میشنوم، از راست بیاد، از بالا بیاد، از زیر زمین بیاد، صدا را انسان از هر جهت میشنود. پس وقتی که خدای تعالی این دو حواس را میخواهد که چی بکند؟ اینها را محروم بکند، باید مهری بزند که کاملا از هر طرف راها چی بشه؟ مسدود بشه. اما چشم، انسان فقط جلو را میتونه ببینه. همین الان شما پشت سرتون را نمیبینید. شما که جلو را نگاه میکنید زیر پایتون را نمیبینید. پس نیازی نیست که مهر زده بشه، فقط یک پرده کشیده بشه، انسان دیگه نمیبیند. پس و علی ابصارهم غشاوة، همون غشاوه و پرده و حجاب کفایت میکند. اما سؤال اصلی و سؤال مهمی که اینجا هست اون این هست که اینها را خدای عزوجل خودش از ایمان محروم فرموده. ببینید الله میفرماید علت ایمان نیاوردن اینه، ختم الله علی قلوبهم، خداوند بر دلهایشون مهر زده، و علی سمعهم، و بر گوشهایشون هم مهر زده، و علی ابصارهم غشاوه، و بر چشمایشون پرده نهاده. لذا این در دنیاست، در آخرت ولهم عذاب عظیم، برای اینها عذابی بزرگ هست. اینها به عذابی بزرگ گرفتار می شوند. حال سوال اینه که آیا این ظلم نیست که اینها را خدای عزوجل خودش محروم کرده؟ خدا مهر زده تا ایمان نیاورند. خدای عزوجل اونها را از دیدن، از شنیدن، از فهمیدن محروم قرار داده. لذا یعنی خدای عزوجل خودش از ایمان آوردن اینها را محروم قرار داده. حال که محروم قرار داده، باز اینها را عذاب میده. نباید اینها را عذاب بده بیچاره ها را، چون خدا خودش نگذاشته اینها ایمان بیاورند. این سوال است. برای جوابش اگر قبلا بحث هدایت را و بحث ضلالت را که عرض کردم اگر در ذهن شریف باشد، جوابش پیش شما حله که خدای عزوجل کسی را مهر جباریت میزنه، کسی را خدای تعالی محروم میکنه که اون کس خودش عناد و تمرد و سرکشی داشته باشد، اون کس خودش جدال بالباطل داشته باشد. خدای عزوجل بی جهت نمیزند، به سبب اعمال خود انسان میزند. ما در سوره تطفیف مطففین خواندیم بل ران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون. اونجا خواندیم که بر دلهای اونها الله عزوجل دلهای اونها زنگار گرفته بود و زنگ زده، یعنی مهر زده بر دلهای اونها. به سبب چی؟ به سبب ما کانوا یکسبون، به سبب عمل کردشون، به سبب کسبشون، به سبب کارهای خودشون. پس الله عزوجل که اونها را محروم کرده، مهر زده، به سبب چی هست؟
ما کانوا یکسبون. ببینید اینها که انکار کردند از همین نوع کفار از فرعون، اینها حق را میدانستند. الله تعالی درباره فرعونی ها میفرماید وجحدوا بها، حق را انکار کردند، واستیقنتها انفسهم، در حالی که نفس اونها یقین داشت که این حق هست. چرا انکار کردند؟ ظلما و علوا، به خاطر ظلم و تکبری که اونها داشتند. یا اینکه الله عزوجل درسته بر اینها مهر جباریت زده، اما خدای عزوجل ابتداءً برای هدایت اینها خیلی اسباب فراهم کرده. مثلا اول خدای عزوجل انسان را که پیدا می کند، به انسان برای اینکه حق را بفهمد حواس داده. ببینید اسباب هدایت و ابزار هدایت که در قرآن بیان شده خیلی زیاد هستند، ولی این انسان ها از روی ضد اونها را اختیار نکردند. الله عزوجل می فرماید والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا. خدا شما را از شکم مادر به دنیا آورد، شما هیچ چیزی نمیدونستید، خب علم نداشت. ابزار و اسباب علم را خدا داد. چی داد؟ وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. به شما گوش داد، چشم داد، قلب داد، شاید شما شکرگزار باشید. خب این اولین اسباب که خدا داد. بعد از اون خدای عزوجل دلائل آفاق را داد، یعنی دلائل خدا بیان کرد در این عالم آسمان هست، زمین هست، خورشید هست، ماه هست، ستاره ها هستند، دریا، جنگل، عرض کنم کوه ها. چنانچه الله می فرماید سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم، ما به اونها نشان دادیم آیات خودمون را، هم در آفاق در عالم همه نوع آیات هستند و هم در درون خودشان. درون انسان یک عالمی هست. حتی بسیاری از علما این دنیا را گفته عالم کبرا، درون را گفته عالم صغرا. این خودش یک عالم کوچکی هست. چه پیچیدگی هایی هست، چه دستگاه هایی هست، چه مهماتی در درون هست. خب دومین وسیله علم و هدایت چیه؟ آفاق و انفس. سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم. اما خدای عزوجل به این هم اکتفا نکرد، این دوتا را نداد که حتما ما ایمان بیاوریم، مردم دنیا ایمان بیاورند. بعد از اون سومین وسیله هدایت و علم انبیا را فرستاد که مردم را بفهمانند و شبهات مردم را رفع کنند. الله می فرماید رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل. رسول را الله فرستاد، این رسول هم مژده میدهند هم بیم میدهند، تا اینکه بعد از فرستادن رسول برای مردم هیچ حجتی و هیچ دلیلی و هیچ عذر و بهانه‌ای نباشد. پس ببینید این همه اسباب را خدا به کفار هم داد، به ابو جهل و ابو لهب و عتبه و شیبه هم داد، به اونها چشم و گوش داد، به اونها قلب داد، به اونها هم این دلایل آفاق را نشان داد، برای اونها هم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را فرستاد. پس همه اینها آمدند، اینها هیچ استفاده نکردند. بعد از اینکه به ضد و به عناد خودشون اصرار ورزیدند، الان خدای عزوجل مهر زد، الان محروم کرد. پس این ظلم یا نه؟ مقصر خودشون هستند، مقصر خودشون هستند. بعد از این همه مقدمات، بعد از این همه اسباب، پس کسی نمیتونه اعتراض بکنه که ولهم عذاب عظیم، ظلم خدا اونها رو محروم کرده. نه، محروم کرده به سبب عمل کرده خودشون، محروم کرده به خاطر ضد و عناد خودشان. لذا الله می فرماید ختم الله علی قلوبهم، الله بر دلهای اونها مهر زده، میتونی بنویسی به سبب اعمالشان. و علی سمعهم،
بر گوشهای اونها الله هم مهر زده، و علی ابصارهم غشاوه، و بر چشمان اونها الله پرده گذاشته، و لهم عذاب عظیم، برای آنان عذاب عظیم و عذاب بزرگ هست. پس این ذکر گروه دوم است. گروه چی؟ کفار. و من الناس من یقول آمنا بالله. از اینجا ذکر گروه سوم هست، منافقین. الله عزوجل در ذکر منافقین میفرماد و من الناس، بعضی از مردم اونهایی هستند که من یقول آمنا بالله و بالیوم الاخر، ادعای اول ما ایمان داریم به خدا، یعنی به اصل توحید، به مبدأ. دوم و بالیوم الاخر، به معاد، به معاد یعنی به قیامت. اما و ما هم بمؤمنین، الله عزوجل میفرماید اینها کلا مؤمن نیستند. ببینید اونها دو چیز را ذکر کردند، مبدأ، معاد، توحید، قیامت. اما الله عزوجل کلا ایمان را از اونها نفی کرد، یعنی نه به این دوتا و نه به چیزی دیگر، کلا از اونها ایمان نفی شد. خب پس اونها چرا میگوین ما ایمان داریم؟ غرض یقولو، مقصد یقولو، چرا میگوین ما ایمان داریم؟ الله میفرماید یخادعون الله، اونها خدا را فریب میدهند. والذین آمنوا، و کسانی که آنها ایمان آوردن به خدا، یعنی مؤمنین را. خب اینجا بازم سوال پیش میاد، خدا را چطور فریب میدهند؟ خدای عزوجل که عالم الغیب است، اون ذاتی هست که از کنم از ظاهر هم میداند، از مخفی هم میداند، شهادت را هم میداند، غیب را هم میداند. چطور الله را فریب میدهند؟ الله که فریب نمیخورد، الله از فریب خوردن پاک است، منزه است. پس یخادعون الله معنیش چیه؟ بعضی گفتند که یخادعون الله بزعمهم، بر اساس پندار خودشون، بر اساس گمان خودشون. اما بعضی گفتند که نه، اینجا مضاف مقدر است. یخادعون الله اصلش هست یخادعون رسول الله، اونها فریب میدهند رسول خدا را، چون هر عملی که انسان با رسول خدا بکنه در واقع با الله است. الله عزوجل و من یطع الرسول فقد اطاع الله فرموده، و من یعص الله و رسوله فرموده. اطاعت رسول اطاعت خداست، نافرمانی رسول نافرمانی خداست، محبت رسول محبت خداست. پس فریب رسول در واقع فریب خداست، گرچه خدا از فریب پاک است. و بعضی دیگه گفتن نه، یخادعون الله اینجا بندگان خدا هست، مراد عباد الله هست. والذین آمنوا، این واو تفسیریه هست. خدا را فریب میدن یعنی چه؟ یعنی کسانی که ایمان آوردن، مؤمنین را. هو الذین آمنوا، رسول الله هم در والذین آمنوا داخل است. رسول الله صلی الله علیه و سلم غیب نداشتند، از دلهای اونها خبر نداشتند، از اسرار و درون اونها هیچ اطلاعی نداشتند. گاهی حتی به نفاق اونها شک میکردند، کسی گزارشی میداد که اینها این توطئه را کردن، این مشوره را کردن، اونها می آمدن خدمت رسول الله یک قسم دروغین و قسم جلاله می خوردن، دل رسول الله پاک می شد، تا اینکه الله عزوجل خبر میداد که نه، اینها دروغ گفتند. پس اونها در واقع مؤمنین را فریب میدن. قیل المراد به المؤمنون، مؤمنین را فریب میدادند، رسول خدا را فریب میدادند. اما اونها کور خواندند. و ما یخدعون الا انفسهم و ما یشعرون. الله می فرماید اینا فریب نمیدن مگر خویشتن را،
خود را فریب میدهند. چرا؟ البته و ما یشعرون، درک هم ندارن، شعور هم ندارن که نتیجه خداع به خودشون برمیگرده. چطور خودشون را فریب میدن؟ ببینید به سبب این فریب دادن اون چیزی که نصیب اونها میشه، اون چیزی که به اونها میرسه در دنیا، فضاحت و رسوایی و ذلت، بدنامی، رسوایی، ذلت، این در دنیا و در آخرت می آید که عذاب علیم. پس در واقع این خود را فریب دادن است، این خداع به خودش میگرده، چون نتیجه خداع به خودش میگرده. و ما یشعرون، یعنی اینها درک ندارن، شعور هم ندارن که نتیجه خداع متوجه خودشون میشه. لذا این را هم عنایت داشته باشید که امروز در دنیایی که ما هستیم بسیاری از منافقان هستن. امروز هم من عرض کردم به قول حضرت شاه ولی الله رحمه الله، امروز هم اهل نفاق هستند، چه به نفاق اعتقادی چه به نفاق عملی. خب نفاق عملی متاسفانه خیلی از ماها هم گرفتارش هستیم، ما مسلمان ها همون صفات را داریم، اما کسانی که به نفاق اعتقادی هستند گرفتارند. مثلا حضرت شاه ولی الله رحمه الله می فرماید همین حکامی که به ظاهر مسلمانند اما جهت مسیر باد را نگاه می کنند که به کدوم سمت به نفعشون هست، یا بسیاری از سرمایه‌داران و عرض کنم که فئودالان که اینها در واقع مسیر را نگاه می کنند، جهت را نگاه می کنند که کدوم جهت به نفع منافعشون هست. بسیاری از سیاسیون لذا گاهی می بینیم که اینها دست به سینه می گذارند و برای اسلام دفاع می کنند و گاهی شرایط را طوری می بینند که بر علیه اسلام می نویسند، بر علیه احکام دین می نویسند. لذا اینها احیانا که مسلمان ها را فریب می دهند، اهل حق را فریب می دهند و به ظاهر تملق می کنند، اظهار محبت می کنند، اینها خودشون را فریب می دهند. شاید پشت سر پوزخندی هم می کنند که این مسلمانان چقدر ساده هستند، چطور باور کردند. آنگونه که قرآن فرموده ما ایمان و باور داریم که اینها در واقع خودشون را فریب می دهند. و ما یخدعون الا انفسهم، چون رسوایی، ذلت، نتیجه بدبختی در دنیا و در آخرت متوجه خودشون هست. و ما یشعرون، اما اونها درک ندارن که نتیجه خداع متوجه اونها هست. حال الله عز وجل می فرماید فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، در دلهای اینها مرض است. ببین اون شک و نفاقی که در دل اونهاست الله عز وجل اون را تعبیر می فرماید به مرض. واقعا یک نوع مریضی هست، چون در اونها قلق ایجاد کرده، در اونها اضطراب ایجاد کرده. بالخصوص کسی که شک داشته باشد او آرامش ندارد، اون اطمینان ندارد، او همش پریشانه، همش جنگ اعصاب داره. و الله عز وجل با نزول آیات، با فتوحات، با پیشرفت فزادهم الله مرضا، الله عز وجل افزوده در اونها مرض را. اینجا ببینید اون چی که در دلهای اونهاست اون را الله عز وجل به مرض تعبیر فرمودن. چیه در دلهای اونها؟ تفسیر ابو سعود نوشته اون چی که در دلهای اونهاست از جهل و نادانی، سوء عقیده، عداوت رسول الله و بقیه عرض کنم که کفریاتی که در اونهاست. استعیر ها هنا لما فی قلوبهم من الجهل و سوء العقیده و عداوت النبی و غیر ذلك من فنون الكفر. این را چی می فرماید؟ این را تعبیر می فرماید به مرض. لذا الله عز وجل می فرماید فزادهم الله مرضا،
الله عزوجل این مرض را در اونها می افزاید، اضافه می کند. چرا؟ چون که هرچی که آیات بیشتر نازل میشه تردد اونها بیشتر میشه، شک اونها بیشتر میشه، هرچی که فتوحات و پیشرفت بیشتر میشه عداوت اونها نسبت به رسول الله، نسبت به مسلمان ها بیشتر میشه، بغض و حسد اینها همه اینها تعبیر به مرض شدند، بیشتر میشه. لذا الله عزوجل میفرماید این در دنیاست، این عذاب دنیوی فزادهم الله مرضا، بنویسید نتیجه دنیوی، عذاب دنیوی. عذاب اخرویشون چیه؟ ولهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون، برای اینها عذاب دردناک است سبب عذاب اخروی. چرا؟ بما كانوا یکذبون، به سبب اینکه دروغ میگفتند، به سبب چون اینا هر چی که اظهار میکردند دروغ بود، پشت سر چیز دیگه بود، در درون چیزی دیگه بود. و اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون. اینجا الله عزوجل سرزنش میفرماید منافقین را و امراض اونها را نام میبرد و ذکر میفرماید. هرگاه به آنها گفته میشد که لا تفسدوا فی الارض، در زمین فساد نکنید. ببینید فساد منافقین چی بود؟ فساد منافقین این بود که اینها با کفار، با مشرکین و بالخصوص با یهود اینا نشست و برخاست داشتند و اونها را تحریک میکردن بر علیه مسلمان ها. اولا اسرار مسلمان ها را افشا میکردند، رازهای مسلمان ها را به اونها میگفتند و بعض اونها را تحریک میکردند. چه بسا سعی میکردند مسلمان ها را اونجا ضعیف جلوه بدند تا اونها بیشتر بر علیه مسلمان ها چی بشند؟ جرأتمند بشند. لذا اونها را متمایل میکردند، اونها را تهییج میکردند، تحریک میکردند بر علیه مسلمان ها. این فسادشون بود. چنانچه تفسیر مدارک علامه نصفی نوشته و کان فساد المنافقین فی الارض، فساد منافقین این بود که انهم كانوا یمایلون الكفار، کفار متمایل میکردند و یمالئونهم علی المسلمین، و اونها را تحریک میکردند به افشاء اسرارهم و اغرائهم علیهم. اسرار مسلمانان را اگر ضعفی بود، اگر ناتوانی بود، اگر بیپولی بود، اگر فقری بود، اگر گرسنگی بود، اینها را به اونها میگفتند. و همچنین این ببینید امروز هم اگر کسی این اسرار را به دشمنان بگه عیناً همین مصداق این آیه هست، اون اهل فساده. اگر امروز هم کسی جاسوس دشمن باشه، جاسوس اسرائیل باشه، جاسوس امریکا باشه، جاسوس از کنم اروپا باشه در یکی از کشورهای اسلامی و در واقع اسرار مسلمان ها را به اونها ذکر بکنه، بنده همیشه عرض میکنم این آیاتی که درباره نفاق و اهل نفاق میخوانیم ذهنتون نره فقط به عبدالله ابن ابی و انصار و اعوان او، بلکه اینها را و مصادیق اینها را امروز پیدا بکنید. کسانی که به هر حال اسرار را ببرند اینا همینها هستند، همون منافقین هستند. لذا و اغرائهم علیهم و ذلك مما یؤدی الی هیج الفتن بینهم، این باعث چی میشد؟ تحریک فتنه میشد، باعث جرأت بیشتر یهودی ها میشد. به همین خاطر خیلی وقتها عهدها را میشکستند، خیلی وقتها اونها جرأت پیدا میکردند، از همین اطلاعات را به اونها میدادند. لذا الله میفرماید که اینها را گفته میشد که لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون، جز این نیست که ما مصلحیم. مصلح چی هستید؟ اونا میگفتن مصلحون، مفسرین اینو نوشتن که ما وقتی که با یهودی ها ارتباط داریم ما هدفمون اصلاح هست. انکار نمی کردند، نمی گفتن ما نمیریم پیششون، دروغه، اقرار میکردند، میگفتن هدف ما اصلاحه، ما میخواهیم یهودی ها را و مسلمان ها را به هم نزدیک بکنیم،
ما میخوایم اختلافات را تمام بکنیم، ما میخوایم مواخات و برادری ایجاد بکنیم. این ادعایشون بود. ما میخوایم رابطه برقرار بکنیم. ما عرض کنم که در واقع سفیران صلح هستیم و از این نوع. انما نحن مصلحون. الله رد میفرماید. الا عرض کنم کلمه تنبیه هست، آگاه باشید، خبردار، مطلع باشید. الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. خبردار، اینها هم المفسدون معنی حصره، یعنی اهل فساد فقط هم اینها هستند، کسی دیگه نیست. یعنی فساد غیر از این نمیتونه متصور بشه. تو میری اسرار را افشا میکنی، تو میری ضعفها را گزارش میدی و بعد میگی انما نحن مصلحون ولكن لا يشعرون. اما اینها درک ندارن، شعور ندارن، فهم ندارند. فهم ندارن از این جهت که الله عزوجل اونها را ارز کنم که اسرار اونها را بیان میفرماید، نفاق اونها را بازگو میفرماید. لذا اونها فکر میکنند که کسی نیست، کسی متوجه نمیشه. یا اینکه ولكن لا يشعرون به قول علامه آلوسی رحمه الله این هست که فساد را اونها اصرار میدانند. فاعتبروا الفساد صلاحا و اصروا واستكبروا استكبارا ولكن لا يشعرون. از این جهت که فساد را صلاح مینامند، عکس قضیه هست نه؟ و بر اینم اصرار دارن انما نحن مصلحون. اینا درک ندارن، اینا شعور ندارن، اینا فهم ندارن. و اذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا انؤمن كما آمن السفهاء. اون مرض اول بود، خباثت اول. و مرض و خباثت دوم. و اذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس، هرگاه به آنان گفته میشد که ایمان بیاورید همان گونه که مردم ایمان آوردند. آمن الناس ای ایمانا مقرونا بالاخلاص و بعیدا عن شوائب النفاق. علامه آلوسی رحمه الله نوشته وقتی که به آنان گفته میشد این مردم، الف لام الناس الف لام عهد هست، مردمان مشخص، مردمان معلوم، یعنی صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم، السابقون الاولون من المهاجرین والانصار. اینهایی که ایمان آوردن شما مثل اینها ایمان بیاورید. چه ایمانی؟ ببینید، ایمانی که توأم با اخلاص است، همراه با اخلاص است، از شوائب نفاق بدور است. منافقین چی میگفتند؟ جواب اونها را در رابطه با صحابه. این دیدگاه منافقین است در رابطه با یاران رسول الله. قالوا انؤمن كما آمن السفهاء. آیا ما ایمان بیاوریم همان گونه که این نادان ها ایمان آوردند؟ یعنی اینها که نادانند، ما عرض کنم زرنگیم، ما تحصیل کرده ایم، ما روابط را میخوایم درست بکنیم، ما میخوایم هر دو گروه را راضی بکنیم، ما میخوایم که سفیر صلح بشیم، ما میخوایم افراد را به هم دیگه نزدیک بکنیم. اینها که نادان هستند، بی سواد هستند، اینها کاری از دستشون نمیشه. این توهین اونها نسبت به اصحاب و مؤمنین مخلصی که به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ایمان آورده بودند. حال ببینید الله عزوجل اینجا ایمان صحابه را معیار قرار داده برای ایمان. یعنی هر کسی که مثل صحابه ایمان بیاورد ایمانش مقبوله. یکی این آیه هست و اذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس، و یکی در همین سوره مبارکه هست فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اگر ایمان مثل ایمان شما آوردند ای مخاطبین اولین قرآن، اون وقت هدایت می شوند. اگر ایمانشون غیر از ایمان شما بود اون وقت ایمانشون به درد نمی خورد. پس
از روی این آیات شریفه معلوم میشه که صحابه معیار ایمان هستند، الگوی ایمانی هستند. همونطوری که در روایت آمده، گرچه بعضی این روایت را ضعیف هم قرار دادند، اینها ستارگان هدایتند. کسی شب گم میشه، راه را از طریق ستاره ها اگر شناخت داشته باشه پیدا میکنه، شمال و جنوب را. لذا اگر راه گم کرده ای هست، اینها ستارگان هدایت هستند. پس ببینید این نظر قرآن هست و این نظر اهل ایمان هست که به منافقین میگفتند شما مثل اینها ایمان بیاورید. اما نظر نفاق و اهل نفاق درباره صحابه، قالوا انؤمن کما آمن السفهاء، اونها را نادان میدانستند. حال دفاع الهی را از این جماعت و رد منافقین، الله عزوجل رد میفرماید این سخن منافقین را. الله میفرماید الا انهم هم السفهاء، کلمه تنبیه، کلمه تأکید، کلمه حصر. الا انهم هم السفهاء، خبردار اینها هستند، فقط نادان خودشون هستند. ولكن لا يعلمون حماقت منافقین، اما اینها نمیدانند که نادانند، نمیدانند که راه اشتباه را دارند میپیمایند، راه غلط را میبرند. لذا الله عزوجل میفرماید که خودشون در واقع نادانند، خودشون سفیهند، خودشون احمقند که به بندگان مؤمن من میگویند. دفاعی از اینها هست. لذا به همین قیاس کن، هر کسی که نسبت به اونها لبکشایی میکند و کلمه نامناسب شبیه این اونچه که منافقین میگفتند، در واقع دفاع الهی و رد الهی در رابطه با اونها این هست که اینجا در قرآن کریم هست. صدق الله مولانا العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا. از آیات گذشته بحث منافقین آغاز شده بود و امراض و فسادات منافقین را قرآن مجید یادآوری می‌فرمودند. یکی از اون امراض که اول خواندیم لا تفسدوا فی الارض، فساد می‌کردند، اسرار را به یهودی ها می‌گفتند، به کفار و مشرکین می‌گفتند. دوم به آنان گفته شد که مثل صحابه ایمان بیاورید، نسبت به صحابه نه توهین کردند، سوء ادب داشتند. و سوم این آیه‌ای که خواندیم، هرگاه که با مؤمنان ملاقات می کردند، مواجه می شدند، روبرو می شدند، اظهار ایمان می کردند،
اما وقتی که پیش شیاطینشون میرفتن، پیش سرداران شیطان صفتشون میرفتن، اونجا میگفتن ما با شماییم و در واقع ما داریم مسلمانان را مسخره میکنیم، استهزاءً با اونها عمل میکنیم و برخورد میکنیم. الله عزوجل این خباثتشون را، این فسادشون را اینجا یادآوری فرمودند. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، هرگاه که ملاقات میکردند، برخورد میکردند با آنهایی که ایمان آوردند، میگفتند ما ایمان آوردیم. اما و اذا خلوا الى شیاطینهم، ای خلو ذاهبین الى شیاطینهم، تنها می شدند و می رفتن به سوی شیاطینشان، به سوی رؤسایشان. قالوا انا معکم، به اون رؤسا می گفتن ما با شماییم، ما در کنار شماییم، ما هم کیش و هم عقیده شماییم. پس این سوال برای اونها پیش می آمد که پس شما در صف مسلمانان چه کار می کنید؟ انما نحن مستهزئون، این جوابشون بود، ما مسخره میکنیم اونها را، استهزا میکنیم. اینجا که استهزا را و مسخره را نام میبردند، الله عزوجل پاسخ دادند الله یستهزئ بهم، الله آنها را استهزا میفرماید. و یمدهم فی طغیانهم یعمهون، و الله عزوجل اونها را در طغیان و سرکشیشان میکشد، کش میدهد که یعمهون، سرگردان. یکی هست عمیه که قبلا شما خواندید، واژه عمیه به معنای کوری چشم می آید، صم بکم عمیون. اما واژه دیگر هست عمه، آخرشه یا نیست ها هست. عمه به معنی کوری دل می آید، عمه به معنی سرگردانی می آید. لذا الله عزوجل می فرماید که خداوند اونها را در طغیان و سرکشیشون می کشد که کوردلند، سرگردانند. هر سوالی که ایجاد میشه، سوالی که درست میشه اینه که الله عزوجل چگونه اونها را استهزا می فرماید. به چند صورت این جواب دادن. بعضی گفتند که خدا اونها را استهزا می فرماید، معنیش اینه که جزای استهزایشون را می دهد، کیفر استهزایشون را می دهد، عذاب استهزا را به اونها می دهد. چنانچه علامه قرطبی همین نوشته که ان ینتقم منهم و یعاقبهم، الله استهزا می دهد به این معنی که از اونها انتقام می گیرد و اونها را عذاب می دهد. ینتقم منهم و یعاقبهم و یسخر بهم، اونها را گویا خدا مسخره می کند. و یجازیهم علی استهزائهم، اونها را بر استهزایشان جزا و کیفر اعمالشون می دهد. خب فسمی العقوبت به اسم الذنب، پس ببینید در واقع این عقوبت استهزا است، عذاب استهزا است. اما این عذاب و عقوبت را نامگذاری کردن به نام خود گناه. گناهشون چی بود؟ استهزا بود. پس عقوبت نامگذاری شد به نام گناهشان. این یک جواب است. جواب دوم اینه که نه، خدای عزوجل با اونها همین معامله مسخره کنندگان می کند. یعنی خدای تعالی اونها را فوراً مؤاخذه نمی کنه، با وجودی که اونها مسخره می کنه، مهلتشون میده، دستور میده بر اینها احکام اسلام اجرا بشه. اینا را اجازه بده تو صف شما نماز بخونن، اینا را اجازه بده تو صف شما در جهاد بیان، غنیمت به اینها بدید، بقیه احکام را بر اینها اجرا کنید. خلاصه کم کم اینها را میبرد، اینها خودشون نمیدونن این نوعی مسخره به اونهاست، تا اینکه اینها به عذاب خدا هر وقتی که الله مقدر فرموده به اون عذاب برسند و به کیفر اعمالشون ناگهان برسند. این جواب هم هست. و اما یعاملهم سبحانه و تعالی معاملت الاستهزاء،
با اونها معامله استهزا می کند. اما فی الدنیا در دنیا چطور؟ به اجرای احکام الاسلام و استدراجهم من حیث لا یعلمون. احکام اسلام بر اونها اجرا میشه، تدریجا اونها را میبرد به همون مرحله عذاب از جهتی که اونها اصلا نمیدونند. پس الله اونها را استهزا میفرماید و یمدهم فی طغیانهم، در طغیان و سرکشی میکشاند اونها را که اونها سرگردانند. و اولئک الذین اشتروا الضلالة، این نتیجه نفاق هست در دنیا، بنویسی ثمره نفاق، نتیجه دنیوی نفاق. الله میفرماید اینها کسانی هستند که خریداری کردن ضلالت را در مقابل هدایت. البته اشترا به دو معنا می آید، یا اینکه اشترا به معنی اختیار است، اختیار کردند گمراهی را در مقابل هدایت. یعنی جلوی اونها دو راه بود، یک راه ضلالت، یک راه هدایت. اونها از این دوتا کدوم را اختیار کردند؟ اشتروا الضلاله ای اختاروا الضلاله، ضلالت را اختیار کردند بر هدایت ضلالت را ترجیح دادند. این معنا هم درسته. معنای دوم اشترا به معنی خریداری هست، به معنی واقعیش هست. خب ضلالت را خریدند، چی دادن؟ هدایت دادند. معنیش این میشه، یعنی ضلالت مبیح هست و ثمن چیه؟ هدایت را اونها به عنوان ثمن دادند و از دست دادند، ضلالت را خریدند. حال سوال میشه که مگه اونها از کجا هدایت داشته؟ اونها که از اول کافر بودند، از اول منافق بودند، گمراه بودند. جوابش اینه که منظور از هدایت اون هدایت فطری هست که در فطرت هر انسان وجود دارد. اونها هدایت فطری که داشتن، فطرت الله التي فطر الناس علیها، این فطرت الهی هست که هدایت فرموده همه مردم بر آن فطرت هستند. اون هدایت را اونها فروختند و در مقابل چی خریدند؟ گمراهی و ضلالت. لذا الله می فرماید در این تجارت اونها سود نبردند و بلد نبودند اصلا تجارت را. الله می فرماید اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى، اینها کسانی هستند که خریداری کردن گمراهی را در مقابل هدایت. فما ربحت تجارتهم، این تجارتشان سودمند نشد، فایده بخش نشد. و ما کانوا مهتدین، این علت است. علت این است که اینها مهتدین نبودند، بر هدایت نبودند. اینها بر هدایت نبودند، اینها گمراه بودند. که یا اینکه این معامله را کرده، یا اینکه علتش چرا این معامله خطرناک و این معامله که این همه ضرر و زیان داشت برش انجام دادند، به دلیلی که بلد نبودند. و ما کانوا مهتدین. مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، یکی از سنت های الهی در قرآن کریم این هست که مسائل را در قالب مثال تفهیم می فرماید. قرآن زیاد مثال بیان می فرماید و مثال های بسیار زیبایی. و مثل یه چیزی هست که انسان را، هر انسان کودنی باشد او را خوب تفهیم می کند، خوب حالیش می کند. میگویند در کتاب انجیل یک سوره هست به نام سوره امثال، تمام اونجا مثل است. قرآن کریم هم مثل زیاد دارد برای تفهیم مسئله، برای توضیح مسئله. اینجا دو تا مثل خدا بیان میفرماید. مثل برای همین مریضان، برای همین منافقین که اینها مثالشون از نظر گمراهی، از نظر اینکه مریضیشون لا علاج هست چیه؟
الله میفرماید دو تا مثال. اولین مثل که مثل کسی که آتشی روشن میکنه، خب اطراف آتش مردان زیادی هستند، جماعتی هست، گروهی هست. آتش که روشن میشه همه میخواند از روشنی آتش استفاده بکنند، از نور آتش استفاده بکنند. اما وقتی که روشن میشه و قابل استفاده میشه، خداوند نور اون آتش را میبره، خود آتش را میبره، خود آتش با نورش میره، اینا در تاریکی محض میماند. این مثال اول برای منافقین است که ابتداءً اقرار میکنن به ایمان، اقرار میکنن به اسلام. این اقرار اونها، این اعتراف اونها، این کلمه خواندن اونها میماند مثل همون روشن کردن آتش. و بعد همین اقرار برای اونها فواید و منافعی داره. از شمشیر مسلمانان در امان هستند، از تعرض در امان هستند، مال و جانشون محفوظه، و باز در کنار مسلمانان گاهی منفعت مالی دیگری هم بهشون میرسه. اما وقتی که کم و بیش منافع میبرن، خدا این نور را از بین میبره. یعنی چه؟ خداوند عزوجل افشا میفرماید نفاق اونها را، الله تعالی اظهار میفرماید نفاق اونها را و ذکر میکنه که اینها اهل نفاق هستند. وقتی که نفاقشون ظاهر بشه رسوا میشند. تمام منافع و فوائدی که از این ایمان ظاهری اونها داشتند، همه این منافع و فواید را از دست میدهند. این مثال اول است. دقت بفرمایید ترجمه آیات را. الله میفرماید مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، مثال اینها مثال اون کسی هست که استوقد نارا، روشن میکند آتشی. و اینجا اندماج است. و فیه رجال قاعدون یا و حوله رجال قاعدون، اونجا اطرافش مردانی هستند نشستند و از نور آتش استفاده میکنند. فلما اضاءت ما حوله، زمانی که روشن میشود ما حولش، یعنی که فوائدی که از مسلمانان نصیب اونها میشه. فلما اضاءت، منظور همین فواید است. ذهب الله بنورهم، الله نورشان را از بین میبرد. نورشان را از بین میبرد یعنی چه؟ یعنی نفاقشون ظاهر میشه و فواید و منافعشون از بین میرود. الله نورشان را از بین میبرد و ترکهم فی ظلمات لا یبصرون، و آنان را میگذارد در تاریکی های محض که نمیبینند، هیچ اطراف خودشون را نمیبینند. اون وقت صم بکم عمیون، هم کر، هم لال و هم کور میشند. فهم لا یرجعون، بر نمیگردند، از کفر به ایمان بر نمیگردند. خب بر اساس تقریر و توضیح جمهور این مثال اول منافقین بود. اما نظر شیخ ما رحمه الله حضرت حسین علی فرق دارد. ایشون میفهمه این اولین مثال مال منافقین نیست، این مال کفار است و مشرکین است. دومین مثال مال منافقینه. اینجا بعد از مسلمانان که در عرض کنم پرتو صفات متقین اهل ایمان ذکر شدند، بعد از مؤمنین و بعد از متقین خدا دو گروه را ذکر کرد. اول گروه کفار بودند، ان الذين كفروا سواء عليهم. دوم گروه منافقین. پس شیخ رحمه الله معتقد است که مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، این مثال کفار هست، مثال مشرکین هست. او کصیب من السماء، این مثال منافقین است. چطور مثال کفار است؟ ببینید تطبیقی که حضرت شیخ رحمه الله ذکر میفرماید به این صورت میفرماید که
مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، مثال اینها مثل اون شخصی هست که آتشی روشن کرده. این کسی که آتشی روشن کرده مراد از این رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است. آتشی برای اینکه نور بده، برای اینکه مسیر روشن بشه، برای اینکه مردم استفاده بکنند. اشاره به اون دعوتی هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم آورده، اشاره به اون چراغی هست که رسول الله روشن کرده، چراغ توحید و شعله و نور ایمان. پس اون را تشبیه دادن، اون دعوت را به چی؟ به آتش. فلما اضاءت ما حوله، وقتی که اطرافش را روشن کرد. یعنی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در مکه دعوت دادند و اطراف روشن شد. اطراف روشن شد یعنی مردمان شهرهای دیگه استفاده کردند، خود مکه و اهل مکه استفاده نکردن الا قلیلا. وقتی که اهل مکه ناسپاسی کردند، اهل مکه ناشاکری کردند، استفاده نکردند، خداوند این نور را از اونها گرفت. ذهب الله بنورهم، خداوند نور آنها را برد. یعنی رسول الله از اینجا هجرت کرد و رفت به مدینه منوره و ترکهم فی ظلمات لا یبصرون، و آنان را گذاشت در ظلماتی که نمیدیدند. یعنی نور ایمان، نور هدایت و نور قرآن از اونها گرفته شد. بعد از اون دیگه در مکه هیچ تبلیغی برای توحید، برای ایمان نبود، تلاوت قرآن نبود. صم بکم عمی فهم لا یرجعون، یعنی این اهل مکه صم بکم و عمی ماندند، کر و کور و لال ماندند، لذا اونها از کفر به ایمان رجوع نمی کنند. و اون چی که شیخ رحمه الله می فرماید والله اعلم، ولی به واقعیت نزدیکتره، چون که صم بکم عمیون عیناً هم معنای اون آیه هست که درباره مشرکین شما خواندید، ختم الله على قلوبهم و على سمعهم و على ابصارهم غشاوه. اونجا هم همین مهر جباریت، ذکر مهر جباریت و محرومیت از ایمان بود. اون صفت مالکی بود؟ مال کفار مشرکین. اینجا هم صم بکم عمیون هست. و همچنین وصفی که برای کفار بیان شد، شما خواندید ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. خب هم معنای اون آیه هست صم بکم عمی فهم لا یرجعون. پس عیناً اینجا جزایی که ذکر شده در واقع این جزا هم خانی دارد با جزا و با صفات کی؟ کفار. به این خاطر بهتر به نظر میاد که این مثالی کی باشد؟ کفار و مشرکین باشد. مثال منافقین دومی مثال است که می آید. و همین جا صم بکم عمی فهم لا یرجعون، اون چی که مفسرین تفسیر کردن دقت داشته باشید، عیناً اون چیزی هست که معمولا برای کفار گفته میشه. چنانچه تفسیر مدارک نوشته کانت حواسهم سلیمه، حواس اینها سالم بود ابتداء، چشم، گوش، قلب، ولكن لما صدوا عن الاصاغه الى الحق مسامعهم، وقتی که خودشون بستند گوشهایشون را، از چی بستند؟ از اینکه حق را اصاغه بکنند، حق را گوش کنند، بستند خودشون. و ابوا ان ينطقوا به السنتهم، انکار کردند از اینکه زبانشون حق را بگوید. و ابوا ان ينطقوا به السنتهم و ان ينظروا او يبصروا بعيونهم، و همچنین انکار کردند که نگاه کنند و ببینند با چشمان خودشون حق را. پس خودشون جلوی این حواس را گرفتند. جعلوا كأنما ایفت و مشاعرهم، علامه نصفی میفهم اینها پس مثل کسی شدند که مشاعر، یعنی این حواس اونها آفت زده شد، آفت اونها را زد، چشم کور شد، گوش کر شد، زبان لال شد. پس اینها خودشون این کار را کردن.
پس اونها بر نمیگردن هیچ وقت از کفر به سوی ایمان. او کصیب من السماء، این مثال دوم است. یا اینکه مثل ابری از آسمان. اگر مثال اول مال منافقین باشد او للتخییر است. او برای چی است؟ تخییر. یعنی ای مخاطب اون مثال را اختیار بکن یا این مثال را، هر دو مثالشون هست. این او للتخییر میشه در صورتی که عامه مفسرین میگن این مثال و اون مثال هر دو برای منافقین است. اما بر اساس گفته شیخ رحمه الله او للتنویع هست، نوع دیگر از مثال. اون نوع اول مال کفار بود، این نوع دوم مال منافقین است. خب الله عزوجل در این مثال ذکر میفرمه مثال اونها مثل ابری هست از آسمان، او کصیب من السماء. سیب هم باران را میگن هم ابر را میگویند. خب از همین ابتدا تطبیقات را عرض میکنم. مراد از سیب و ابر ایمان و قرآن است. ایمان و قرآن است که خدا از آسمان فرستاده. او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق. اما در این ایمان اسلام قرآن چی هست؟ ظلمات، تاریکی ها هست. تاریکی ها یعنی چه؟ یعنی شدائد و تکالیف. آقا جهاد کن، آقا نماز بخوان، مالت را انفاق بکن، اینا چی هستن؟ برای اونها سختند. و رعد هست. رعد صداهای مهیب، همین وعیدها، همین تهدیدها، همین تخویفها. و همچنین برق یعنی نور و روشنی هم است. گاهی در همین آیات برای اونها چی هست؟ فواید دنیوی هم هست. در همین جهاد برای اونها غنایمی هم هست. پس برق هم منافع مراده. پس مراد ایمان است که در ایمان و در قرآن هم بحث تکلیف است و شدائد و سختی ها هست، هم تخویف و تهدید هست و هم منافع هست. منافقین وقتی که این نازل میشه چیکار میکنند؟ یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق. قرار میدن انگشتان خودشون رو. ببینید انسان کل انگشت را نمیتونه تو گوش بکنه، انامل را، یک بند را، اون بندم کامل نمیره. ولی اینجا مبالغه است، یعنی از بس اینا میخوان که اون سوراخه گوش بسته بشه، کل گویا اصابع را داخل میکنن در گوش هاشن. من الصواعق یعنی من اجل الصواعق. من اجل الصواعق، صاعقه همون تکالیف شرعی هستن، همون عرض کنم که وعد و وعیدها هستن. حذر الموت، حذر الموت مفعول له است، ای لاجل حذر الموت. چرا دست در گوش میبرند؟ از ترس مرگ. یعنی از ترس مرگ یعنی چه؟ میترسن که از قرآن متأثر بشن، ایمان بیاورن. ایمان برای اونها مصادف با چی است؟ مرگ است. پس از ترس ایمان در واقع است. والله محیط بالکافرین. الله عزوجل چنین کافرین را احاطه فرموده. یکاد البرق یخطف ابصارهم. نزدیک هست که برق چشمهایشون را برو باید. منظور اینه که حیران بماند، خیره بشه چشمانشون در پرتو هدایت. کلما اضاء لهم مشوا فیه. هرگاه مسیر برای اونها روشن میشوند در اون میروند. تصور و تخیل بفرمایید یک انسانی را که در شب تاریکی، در هوای بسیار تاریکی، در اون رعد و برق هست، هر وقتی که برق میزنه کمی راه روشن میشه، میره میبینه در پرتو برق راه میره. وقتی که برق نمیزنه تاریک میشه میسته. لذا میفرماید کلما اضاء لهم مشوا فیه. هرگاه روشن میشه در پرتو اون راه میرن. منظور چی هست؟ منظور اینه که منافقین هر وقتی معجزه‌ای میبینند، هرگاه مال غنیمتی به اونها میرسه، به طرف اسلام میآیند. اما و اذا ازلم علیهم،
هرگاه بر اونها تاریک میشه قاموا می ایستند. یعنی منافعی نیست، تکلیف است، احکام است، شدائد است، سختی هاست، می ایستند. تفسیر ابن کثیر اینطور نوشته: کلما اصاب المنافقین من عز الاسلام اطمئنوا الیه. هرگاه عزتی، غلبه‌ای، فتحی، پیروزی میرسه مطمئن میشن، جلو میاند. و اذا اصاب الاسلام نکبت، اما وقتی که مصیبتی برسه، شکستی، قاموا لیرجعوا الی الکفر، اونجا میستن تا دوباره به کفر برگردن. اینطور هستند. لذا الله میفرماید کلما اضاء لهم مشوا فی، هرگاه روشن میشوند برای آنها میروند در آن. و اذا اظلم علیهم قاموا، هرگاه بر آنان تاریک می شود قاموا می ایستند. یعنی مصائب و تکالیف قرآنی و اسلامی بر اونها متوجه میشه. ولو شاء الله لذهب بسمعهم و ابصارهم، الله اگر میخواست سمع و بصر اونها را میبرد، یعنی همه حواس اونها را از بین میبرد، تمام صلاحیت ها را از اونها میگرفت. علت این ان الله علی کل شیء قدیر، بدون شک الله عزوجل بر هر چیز قادر است، اما الله تعالی مهلت میده هر چیز را سر وقتش. یا ایها الناس اعبدوا ربکم. این آیت داشته باشید که تا اینجا تا اینجا ذکر گروه های سگانه بود و با بعضی از مثال هایشون. یکی مؤمنین، دوم کفار و سوم منافقین. بعد از آن الله عزوجل همه را دعوت میده به سوی عبادت، به سوی یکتاپرستی. این در واقع یکی از موارد مهم سوره و مدعای سوره هست. یا ایها الناس اعبدوا ربکم. در ابتدا عرض کردم که در سوره فاتحه بود ایاک نعبد و ایاک نستعین، توحید فی العبادت و در استعانت. اون مضمون چند جا در این سوره بیان میشه. اولینش اینه، بعد از مقدمه، بعد از ذکر گروه ها، الله عزوجل دعوت به عبادت میده. و این نکته را بدانید که این دعوت به عبادت مطلق نیست، خدا را عبادت کنید، نماز بخونید، نه. این دعوت به توحید فی العبادت، فقط خدا را عبادت کنید. به چه دلیل؟ یکی که آخر آیه که دلایل را ذکر فرموده فلا تجعلوا لله اندادا، با خدا شریک نگیری در عبادت. بس معلوم میشه که فقط خدا را عبادت. دوم این که مشرکین عبادت میکردن، ما قبلا در مقدمه هم گفتیم مشرکین نماز هم میخواندند، حج میکردند، روزه هم میگرفتند، صدقه هم میدادند، اما برای خدا هم میکردند، برای غیر خدا هم میکردند. پس اون عبادت به درد نمیخوره که در اون غیر خدا را شریک خدا بداند. پس الله اینجا چیزی میخواد که فقط برای خدا باشد. به همین خاطر حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما اینو تفسیر میکنه اعبدوا ربکم ای وحدوا ربکم، فقط ربتون را عبادت کنید و در این عبادت کسی را شریک نسازید. پس این دعوت سوره هست. یا ایها الناس، ای انسان ها، ای مردم، همه مردم را میفرماید، فقط مؤمنین نیستن. اعبدوا ربکم، فقط ربتون را عبادت کنید. من در اینجا مختصرا درباره عبادت توضیح بدم، گرچه در سوره فاتحه عرض کردم. عبادت عرض کنم که در کلام علامه ابن القیم که عبادت را تعریف کرده و همه علما تعریف کردن، العبادت عبارت عن الاعتقاد. اول عبادت از اعتقاد شروع میشه، به عمل میرسد. العبادت عبارت عن الاعتقاد و الشعور، که عبد و عابد اعتقاد داشته باشد و این درک و شعور را داشته باشد که بأن للمعبود سلطة غیبیه، که این معبودی که من او را پرستش میکنم اون یک تسلط غیبی دارد.
غلبه ای دارد، سلطه ای دارد. اما این تسلط غیبی در چی هست؟ ای فی العلم و التصرف، یعنی علمش هم وسیع هست، از همه چیز خبر دارد. تصرف و اختیارات و قدرتش هم یشتمل کلش، هر چیز راشم، هر کاری بخواهد میکند. پس برای معبود این چی را داشته باشد؟ این اعتقاد را بأن للمعبود سلطة غیبیة فوق الاسباب، نه تحت الاسباب. مثلا کسی معتقد یک پادشاهی خیلی قدرت داره، از همین جا بخواهد موشک را شلیک بکند، به هر حال 500 کیلومتر اون طرفتر میفته، میزنه، شهری را ویران میکنه. خب این ما تحت الاسباب است، سلطه غیبی فوق الاسباب، بدون اینکه از اسباب استفاده بکند. خب یقدر بها علی النفع و الضرر، چنان سلطه دارد فوق الاسباب که میتواند هم به من نفع برساند هم ضرر برساند. بله، پس با این عقیده کسی را فریاد زدن، کسی را سجده کردن، برای کسی رکوع کردن، ورد کسی خواندن، برای کسی نظر و نیاز دادن، با این اعتقاد. اونجا هم بنده عرض کردم که احترام که انسان برای پدر و مادر و استاد و مرشد و شیخ هم میگذارد، عبادت در صورتی میشه که انسان اعتقاد باشد اون طرف این سلطه غیبیه فوق الاسباب را دارد. خب پس فکل دعاء و ثناء و تعظیم، هر دعایی، هر ثنا و تعریفی، هر تعظیمی ینشأ من هذا الاعتقاد، که از این اعتقاد نشأت بگیرد، فهی عبادتون، این عبادت است. ببین وقتی که شما اعتقاد داری خدا عالم الغیب است و خدا عرض کنم علی کل شیء قدیر است، الان اینجا نشستی میگه ای الله انت مالک الملک تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک، او را تعریف میکنی، این عبادتش است. او را سجده میکنی، این عبادتش هست. برای او گوسفند میکشی، این عبادتش هست. پس هر دعایی، ثنایی، وردی، خیراتی با این اساس، بر این اساس و این اعتقاد باشه، عبادت حساب میشه. پس الله عزوجل اینجا فرموده اعبدوا ربکم. علامه ابن جریر میگه ای افرد الطاعة والعبادة لربکم دون سائر خلقه، ای مؤمن، ای انسان ها، عبادت را فقط و فقط، طاعت و عبادت را برای معبودتون، برای ربتون بکنید، برای بقیه مخلوقات نکنید. خب الله عزوجل برای اعبدو اینجا چند تا دلیل ذکر می فرماید که این هم در مقدمه خواندیم. هم این دلائل انفسی هستند، هم دلائل آفاقی هستند، هم علوی هستند، هم سفلی هستند. الله می فرماید یا ایها الناس اعبدوا ربکم، ای مردم فقط و فقط عبادت کنید ربتان را، الذی خلقکم، آن ربی که شما را آفرید. ببینید شما را آفرید، این دلیل عقلی انفسی هست، خالق ما هم هست. والذین من قبلکم، و همچنین آفرید آنهایی را که قبل از شما بودند. قبل از شما بودند. دو تا مفهوم میتونه داشته باشه. عامه مفسرین میگویند قبل از شما بودند یعنی آبا و اجداد شما، گذشتگان شما، سلف شما. اما شیخ رحمه الله میفرماید که این سوره، این آیه توحید است. الله میفرماید شما را هم آفرید و اونهایی که قبل از شما بودند و الان شما اونها را عبادت میکنید، منظور معبودان شما را، معبودان شما را هم خدا آفرید، اونها را هم خدای عزوجل خلق فرمود. لعلکم تتقون جمله معترضه هست، فائده توحید است. یعنی وقتی که شما عبادت کنید فقط خدا را تقوا نصیبتون میشه، پرهیزگاری نصیبتون میشه. این فایده چیه؟ توحیده. خب دو تا دلیل خواندیم، الذی خلقکم،
یک دلیل. دوم والذین من قبلکم، هم شما را هم پیشینیان را الله آفرید. سومین دلیل این آفاقی هست. الذی جعل لكم الارض فراشا، آن ذاتی هست که قرار داد برای شما زمین را فرشی. و چهارمین دلیل والسماء بناء، آسمان را سقفی قرار داد، بنایی قرار داد، بالای سر شما هست. خب اینها را انسان فکر بکنه، اینها را الله آفرید، خلق کرد. و پنجمین دلیل وانزل من السماء ماء، و نازل فرمود از آسمان آب نازل فرمود. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، به وسیله این آب بیرون کرد از زمین، بیرون کرد ثمرات را، یعنی از زمین، که رزقا برای شما. پس ببینید اینا همه دلایل هستند که معبود شما فقط یک ذات باید باشد. بنابراین فای فصیحه هست، یعنی وقتی که این دلایل را شما شنیدید، این دلایل را باور کردید، فلا تجعلوا لله اندادا، برای الله شریک نگیرید. و انتم تعلمون، و در حالی که شما میدانید که اینهایی که شما شریک میگیرید هیچ قدرتی از این قدرت ها ندارند. تفسیر مدارک نوشته و انتم تعلمون، شما میدونید که انها لا تخلق، این خدایان شما نه خلق میکنن چیزی را، لا تخلق شیئا ولا ترزق والله الخالق الرازق، و نه رزق میدهم به کسی. خالق هم خداست، رازق هم خداست. بس وقتی میدونید خالق خدا، رازق خداست، اونها را شریک نگیرید. اونها نه خالقن و نه رازق هستند. بله، پس اینها دلائل بودند که از این دلائل ثابت شد در عبادت با خدا کسی را شریک نگیریم. در صورت شریک بگیریم که بدونیم کسی مثل خدا خالق است، مثل خدا رازق است، در حالی که همه میدونند، حتی مشرکینی که شرک میکنن میدونند که خالق و رازق بغیر از خدا کسی نیست. خب در اینجا الله عزوجل سه موضوع اساسی را ذکر فرموده. اول مسئله توحید، همین که خواندید یا ایها الناس اعبدوا ربکم، که نتیجهش این شد، نتیجه دلائل فلا تجعلوا لله اندادا و انتم تعلمون. بعد از توحید رسالت است، و این کنتم فی ریب مما نزلنا، و بعد از رسالت قیامت است، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. در این دو تا آیه یا سه آیه خدای عزوجل این سه اصل را بیان فرمود: توحید، رسالت، قیامت. توحید تمام شد، الان بحث رسالت است و شبهی را الله عزوجل جواب میده. این شبهه اینه که این کتاب که اینطور دلایل ذکر میکنه این از طرف خدا نیست، این از طرف پیغمبر هست، از طرف خود محمد صلی الله علیه وسلم هست. چون که اگر مال خدا بود جلوتر میخوانیم که این چه مثالهای نامناسبی برای اولیاء و برای صالحین بیان میکند. یه جای مثالی به پشه میده، یک جای تشبیه به عنکبوت میده، یه جای به مگس میده. خب این توهین اونهاست. الله عزوجل میفرماید که اگر شما شک دارید که کتاب خدا نیست، خب شما هم مثل یکی درست کنید. اون مثال را که، اون جواب را که چرا خدا مثال ذکر میفرماید میاد در ان الله لا یستحیی. اما اول این که شما اگر شک دارید که از طرف خدا نیست، خب شما هم مثل محمد صلی الله علیه و سلم بشر هستید، مثل انسان هستید، زبان شما هم زبان عربی هست، پس شما مثل همین کتاب درست کنید. اگر تونستید، خب اون وقت این هم محمد اختراع کرده.
الله این شبهشون را جواب میده. و این کنتم فی ریب، اگر شما در شک بودید، در شک بودید در از چه نظر؟ فی کونه وحی من الله تعالی، در این که این وحی خدا نیست، شما شک دارید، شک بودید مما نزلنا علی عبدنا، از آنچه که ما نازل کردیم فرو فرستادیم بر بنده مان، اگر شما شک دارید فأتوا بسورة من مثله، بیاورید یک سوره مثل قرآن، یک سوره مثل قرآن. ببینید این نکته بسیار مهمی میخوام عرض بکنم که در تمام قرآن این بحث میاد، اونجا انشاءالله دیگه نیازی نباشد دوباره ذکر بکنم. اون بحث اینه که قرآن را الله عزوجل معجز قرار داد. معجز یعنی قرآن اعجاز دارد و رقبا و کسانی که در مقابل قرآن هستند همه را قرآن عاجز کرد، ضعف و ناتوانی همه را ظاهر کرد، اونها را تحدی کردند، اونها را به مبارزه طلبیدند، گفتند شما مثل قرآن بیاورید، نتونستند. یه جای فرمود مثل قرآن بیاورید، یه جای باز تنزل کرد مثل قرآن که نمیتوانی بیاورید فأتوا بعشر سور مثله، 10 تا سوره مثل قرآن بیارید. باز که نتونستند خدای عزوجل فرمود فأتوا بسورة مثل، یک سوره مثل قرآن بیارید. و هم در ادامه فرمود هرگز نمیتونه بیارید، یک سورهش را هم نمیتونه بیارید. خب قرآن اونها را به مبارزه طلبید که مثل قرآن بیاورند. از چه نظر مثل قرآن بیارند؟ یعنی کلامی مثل قرآن عربی باشد؟ نه، منظور عربیت نیست، چون که این تحدی و این به مبارزه طلبیدن فقط مال عرب نیست، مال عرب و عجم است، تا قیامت هست، مال همه انسان ها هست. هر کسی که مد مقابل قرآنه بیاره مثل قرآن. از نظر چی پس؟ بعضی گفته از نظر فصاحت و بلاغت، عموم میگه از نظر فصاحت و بلاغت، چون دور رسول الله دور فصاحت و بلاغت بود. افتخار مردم عرب ادبیاتی که اونها استفاده میکردن، چه از نظر نثر چه از نظر نظم، اون ادبیات و اون فصاحت و بلاغت و بیان و بدیعی که در میان اونها و در کلام اونها مشاهده میشد بود. لذا میگویند که معجزه قرآن هم بر اساس شرایط اون زمان بود، یعنی اینم خیلی فصیح و بلیغ، پس در فصاحت و بلاغت بیاورید. اما شیخ رحمه الله مولانا حسین علی میفرماید اگر این تحدی از نظر فصاحت و بلاغت باشد، اون وقت فقط مردم عرب را دعوت داده، در حالی که ما باید چیزی ذکر بکنیم که همه مردم دنیا را داریم دعوت میدیم، چه عرب باشه چه عجم، مثل قرآن بیارید. پس از چه جهت؟ من مثلهی چی هست؟ از هر نظر. شیخ رحمه الله می فرماید مثل قرآن در فصاحت، در بلاغت، در ندرت مضامین، بیان واقعات ماضیه. ببینید مضامین قرآن واقعا نادر هستند، هیچ جای تو هیچ کتابی تو هیچ تاریخی نیستند. و همچنین واقعات ماضی، هر چی که درباره گذشته قرآن میگه درست دقیق میگه، حتی کسانی که به اون گذشته مربوط هستند اونقدر دقیق نمیدونن. مثلا یهودی ها خودشون را یهودی میدونن، اون چه که از احوال یهودی ها، از احوال حضرت موسی، هارون، بقیه انبیاء بنی اسرائیل، ادوار مختلف بنی اسرائیل در میدان تی، در ایلا، در عدن، در کجا، اون اندازه‌ای که قرآن درست میگه حتی خود اونها بلد نبودند.
مثلا در رابطه با سیدنا عیسی، مسیحیان خودشون سرگردان بودن که ولیکن شبه لهم، کشته شد، اعدام شد یا نشد. قرآن در دقیق میگه چی شد، چه اتفاقی اونجا افتاد. پس درباره اخبار ماضیه قرآن مجید دقیق میگه، و همچنین مستقبل هرچی در آینده پیشگویی میکند، پیشگویی قرآن من و عن یک به یک عملی میشه، پیاده میشه، تحقق مییابد. پس چی شد؟ ندرت مضامین، بیان واقعات ماضیه، مستقبل و صادق بودن در اینها، و همچنین تأثیر امثال، چه مثال های بیان میفرماید، و مواعظ، چه موعظه های قرآن. واقعا موعظه قرآن بی نظیر تک، و جامعیت دلایل و براهین، دلیل و برهان و مدرک قرآن میگه واقعا جامع هستن، و هم معقولیت، واقعا مطابق عقل هستن و مطابق عقل بودن. و همچنین عرض کنم که در زمینه های مختلف از هر جهت، احوال گذشتگان، احوال آیندگان، قرآن پس از یک جهت تحدی نفرموده، از هر جهت اونها را به مبارزه طلبیده. الله عز و جل می فرماید که اگر شما معتقدید که این از جانب خدای عز و جل هست، از جانب خدای عز و جل نیست، پس بیارید سوره مثل این، وادعوا شهداءکم من دون الله. الله می فرماید خدایانتون را بغیر از الله هم بخوانید، فرا بخوانید، فریادشون بزنید. ای استعینوا بآلهتکم فی ذلک یمدونکم و ینصرونکم. این کثیر گفته از خدایانتون هم کمک بگیرید، ان کنتم صادقین، اگر شما راست میگویید. در چی راست میگویید؟ فی قولکم ان محمدا قد اختلقه من عند نفسه. شما میگی محمد این را از طرف خودش درست کرده. اگر راست میگی خب شما هم درست کنی، شما چی کم دارید؟ حال الله عز و جل پیشگویی میفرماید فإن لم تفعلوا، این شرط است، اگر شما نمیتوانید، و پیشگویی در جمله معترض است، ولن تفعلوا، هرگز هرگز نمیتوانید. ببین این پیشگویی قرآن است، 1400 و اندی سال پیش شده و تا به امروز نتوانستند. ببین پیشگویی چطور راست و درست در آمد. پس وقتی که هرگز نمیتوانید، ای بدبخت ها، از عذاب خدا بترسید. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. اصل جزا مقدر است. اگر نمیتوانی فآمنوا، ایمان بیاورید، ایمان بیاورید، پس بترسید از آتش، یعنی از اون جزا. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره، بترسید از آن آتشی که اخگر اون آتش و زغال های اون آتش مردمان هستند و سنگ ها هستند. خب زغالش مردم بشه که مشخص مردم منظور مشرکین و کفار هستند، اما سنگ کدوم سنگ مراد هستند؟ بعضی گفتن که سنگ اون سنگ های آتشزا مراد هستند، گوگرد. اما بعضی دیگه معتقدند که مراد از حجاره بتهایشون هستن. خدای تعالی برای تذلیل و تحقیر بیشتر مشرکین حتی خدایان و بتهای اونها را تو آتش جهنم میندازه. وقیل المراد بها حجارة الاصنام والانداد التي كانت تعبد من دون الله، اون بتهایی که غیر از خدا پرستش میشدند. اعدت للکافرین، مستحقین اصلی آتش چی هستند؟ کافرین هستند. این سنگ ها آماده شدن برای کافرین، این جهنم آماده شد. پس عنایت داشته باشید که این بحث معاد بود، بعد از رسالت بحث معاد، قیامت، آتش دوزخ. الله می فرماید
بعد از این سنت الهی هست. قبلا خواندیم که هرگاه آیت غضب ذکر بفرماید آیه رحمت ذکر میفرماید، هرگاه آیه وعید ذکر کند آیه بشارت و مجده هم ذکر میکند. چنانچه امام رازی در تفسیر کبیر گفته و من عادت الله انه اذا ذکر آیه فی الوعید بل ان یعقبها بآیه فی الوعد. اگر تخویف ذکر میکنه پشت سر اون تبشیر هم ذکر میکنه. پس این ربط آیه بعدی شد. حال الله عزوجل بعد از تخویف بشارت بیان میفرماید برای کسانی که مثل کفار ضد و عناد ندارند، ایمان میآورند. و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات، خوشخبری بده، مژده بده آنهایی را که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. خوشخبری به چی؟ ان لهم جنات تجری من تحتها الانهار، خوشخبری به این نکته که برای آنهاست جناتی و باغاتی که جاری هست از زیر درختهایش، من تحت اشجارها و مساکنها، از زیر درختهایش و از زیر کاخهایش نهرها. چنین جناتی. و وصف دوم جنات کلما رزقوا من ثمرات الرزقا، هرگاه رزق داده می شوند از میوهی از اون میوه های بهشت، رزق دادنی. وقتی که خدا به اونها رزق میده بهشتی ها چی میگن؟ قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، این آن چیزی است که ما قبلا رزق داده شدیم. قبلا رزق داده شدیم یعنی چه؟ دو توجیه دارد، دو تفسیر دارد. قبلا یعنی در دنیا همین رزق را به ما دادن، همین انار بود، همین موز بود، در حالی که اونجا مشابهش را میارن. از نظر شکل اون با این انار دنیا تشابه دارد، اون از نظر شکل با میوه دنیا شباهت دارد، اما از نظر طعم نه. و اتوا به متشابها، یعنی شبیه آن آورده میشه، خیلی رنگ طعمش فرق میکنه، خیلی ذائقهش تفاوت داره. انسان وقتی میخوره متوجه میشه نه اشتباه گفتم، فقط ظاهری، از نظر ظاهری تشابه داشتن، شباهت داشتن. این یک توجیه. و توجیه دوم که هر بار میوه میآورن، میوه این بار با میوه قبلی از نظر طعم فرق میکنه. انسان فکر میکنه همون میوه است که چند لحظه پیش آوردن، گفته میشه نه بخور، این انار اون انار چند لحظه پیش نیست، این سیب اون سیب چند لحظه پیش نیست، این انگور اون انگور چند لحظه پیش نیست. هر لحظه تغییر میکنه طعمش، ذائقهش. پس من قبل در توجیه دوم، من قبل فی الجنه، چند لحظه پیش. چنانچه امام رازی فرموده قال الحسن، حسن بصری میگوید یؤتی احدهم بالصحفه، بعضی از بهشتی ها هستن که برای اونها دیس آورده میشه. صحفه همون دیسی، همون سینی که تو اون میوه هست. فیأکل منها، از اون میخورد. ثم یؤتی بالاخرى، دوباره بار دوم دیگه میارند. فیقول هذا الذي اوتینا به من قبل، این همونه که چند لحظه پیش به ما دادند. به اصطلاح پذیرایی شدیم. در دنیا شما مهمانی را پذیرایی میکنی، بار دو میوه میبری، میگه صرف شد خوردم. اونجا همینه میگه صرف شد خوردم. فرشته چی میگه؟ فیقول الملک کل، فرشته میگه نه بخور. فاللون واحد و الطعم مختلف، رنگ یکیه اما طعمش فرق داره. او میخوره سبحان الله، این چقدر با اون فرق داره، هر لحظه با لحظه قبل فرق داره. لذا الله میفرماید و اتوا به متشابها، اون میوه آورده میشه، متشابه آورده میشه، یعنی فقط شباهت ظاهری دارد، رنگش مثل او هست اما طعمش فرق داره.
این وصف دوم بهشت بود. وصف سوم ولهم فیها ازواج مطهرة، و برای بهشتی ها در آن بهشت همسرانی هست مطهرتون پاکیزه. پاکیزه در چی؟ پایینش دو کلمه می نویسید، در سیرت و صورت. یعنی هم از نظر اخلاق بد اخلاق نیستند، تندخو نیستند، قهر نمی کنند، عصبانی نمی شوند و صفات دیگر اخلاقی که زنهای دنیا دارند ندارند. و دیگه این که از نظر صورت و شکل و زیبایی پاک، هیچ عیبی تو اونها نمی بینی، زیبایی بر زیبایی. چنانچه تفسیر معالم نوشته مطهرتون پاک، البته هر عیبی که زنهای دنیا دارن از همه اینها پاک. بعضی عیبها هستن در این دنیا مال مرد و زن است، فرق نمیکنه. اونجا در بهشت این عیوب نیست. مطهرتون من الغائط والبول، از ادرار و مدفوع پاکند، والحیض والنفاس والبصاق والمخاط، آب دهن و آب بینی و از این هیچ خبری نیست. والمنی والولد و کل قذر، از منی، از بچه آوردن، از هر گند پاک هستند. و بعضی گفتن که این پاکیه چی شد؟ این پاکیه از کنم به اصطلاح جسمانی هست. و قیل مطهرة من مساوی الاخلاق، از اخلاق بدم پاکند، پس از هر جهت پاکند. بین خاطر اون کلمات جامع هستن، پاکی در سیرت و صورت. و هم فیها خالدون، این وصف چهارم، آنان در آن بهشت همیشه میمانند. خب در گذشته ما این شبهه را خواندیم که جواب دادن الله تعالی که اونها میگفتن این قرآن کتاب خدا نیست، اگر بود برای بزرگان، برای صالحان، برای کسانی که ما اونها را مقدس میدانیم مثال های حقیری بیان نمی کرد، مثال های بی ارزشی بیان نمی کرد. جواب دادند الله عزوجل که اگر خب شما شک داری پس شما بیارید کتابی مثل این کتاب، قرآنی مثل این قرآن. اینجا جواب دومیش است. خدا پروا ندارد از اینکه مثال پشه را ذکر بکند یا مافوق پشه را. الله عزوجل هر مثال ذکر می فرماید. ان الله لا یستحیی، الله بلا نسبت خجالت نمی کشد. یعنی ببین انسان از یک چیزی که خجالت بکشد اون را ترک می کند. مثلا میگیم بیا غذا بخور، کسی میگه من نمیخورم، خجالت میکشد نمیخورد. پس نتیجه حیا و خجالتی چی میشه؟ ترک میشه. پس اینجا الله عزوجل از این صفات پاک است که در الله تعالی بحث خجالت و اینها بیاید. پس مراد نتیجه هست. لا یستحیی یعنی لا یترک، خدای تعالی ترک نمی کند. ان یضرب مثلا ما، این که بیان بکند و بزند هر مثالی را. مثلا ما بعوضة فما فوقها، این بعوضة بدل است از مثلا ما. اون مثال پشه باشد یا ما فوق پشه. ببینید ما فوق پشه چیه؟ دو معنا میتونه داشته باشه. یکی ما فوق پشه یعنی از پشه بزرگتر. از پشه بزرگتر کیه؟ مگسه. اما اکثر مفسران میفرمایند ما فوق پشه در همون صفت. مثلا پشه برای چی مثال پشه را برای چی زدند؟ برای حقارت زدند. پس ما فوق پشه در حقارت، یعنی از پشه هم کوچکتر میشه ما فوق. باید یه چیزی باشه که از پشه در حقارت بیشتر باشد. او چی میشه؟ اون هر چیزی که کوچکتر از پشه باشد. چنانچه در حدیث رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مثال پر پشه زده. لو کانت الدنیا عند الله
جناح بعوضه او کما قال علیه السلام، اگر دنیا نزد خداوند به اندازه پر پشه بود کافر یک جرعه آب نمیخورد. پس مافوق در حقارت هست، چنانچه میفرماید که المراد بالفوقیت، تفسیر روح المانی گفته الزیادت فی المعنى الذي وقع التمثیل فيه. مافوق یعنی بیشتر در اون چیزی که مثال واقع شده. مثال در چی واقع شده؟ و هو الصغر والحقاره، مثال در صغر و حقارت گفته شده. پس مافوقش فهو تنزل من الحقیر الى الاحقر، پس چه حقیر است مافوقش احقر میشه. لذا الله می فرماید ان الله لا یستحیی، الله ترک نمی کند ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، هر مثالی بیان بفرماید پشرا یا ما فوق پشرا. اما اینجا وقتی که مثال بیان میشه مخاطبین و انسان ها دو گروه هستند. فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم، اما آنهایی که ایمان آوردند آنها میدانند که همانا این حق است از جانب ربشان هست. و اما الذین کفروا، اما کسانی که کفر کردند انادند، فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا، آنها میگویند الله چه اراده ای کرده از این مثل، از این مثال خدا چه اراده ای کرده؟ اراده خدا، مراد خدا چیه؟ جواب یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا، الله به وسیله این مثال بسیاری را گمراه می کند، اونهایی که ضد و عناد می کنند، و یهدی به کثیرا، بسیاری را هدایت میده، اونهایی که عناد ندارن متوجه میشند که واقعا این خدایان به اندازه عنکبوت و به اندازه پشه هم قدرت ندارن. و ما یضل به الا الفاسقین، در واقع گمراه نمیشوند از این مثال ها مگر فاسقین. فاسقین یعنی الخارجون عن حدود الایمان، اونایی که از حد و چارچوب ایمان خارج شدند، مشرکین، منافقین، اونها گمراه میشوند، مؤمنین گمراه نمیشوند. فاسقین کی هستند؟ الذين ينقضون عهد الله من بعد میثاقه، آنهایی هستند که عهد خدا را نقض کردن بعد از میثاق. ببینید همه انسان ها با خدا عهد دارند، بعد از میثاق یعنی بعد از اون پیمان، بعد از پختگی اون پیمان. این عهد عرض کنم که در وادی الست از انسان ها گرفته شده، لذا و عهده الى جميعهم في التوحید و ما وضع لهم من الادله على ربوبیته. عهد خدا در توحید است و در اینکه خدا را به عنوان رب بدونند، ادله به صورت به اندازه کافی هست، در آفاق هم هست، در کون هم هست، در قرآن هم هست. پس آنهایی که عهد را نقض کردن بعد از توثیق اون عهد و بعد از پیمان بستن اون عهد، و یقطعون ما امر الله به، و قطع میکنند اون چیزی را که خدا امر کرده به آن، بهی مبدل منه است، ان یوصل بدل است. چی را خدا امر کرده؟ اینکه ان یوصل، اون وصل بشه، اون چیزی که خدا گفته وصل بشه یعنی ایمان، اونا قطعش میکنند. و یفسدون فی الارض، و در زمین فساد میکنند، شرک و بقیه گناهان و معاصی فساد هستند. اولئک هم الخاسرون، ثمره فسق، ثمره کفر چی هست؟ خساره در دارین. اولئک هم الفاسقون، ثمره فساد اینه، اینها فاسقند، اینها خاسرند، اینها در هر دو دنیا در خساره و در زیان هستند. کیف تکفرون بالله و کنتم امواتا، حال الله عز وجل
اینجا تذکر میده که شما چگونه کفر میکنید، چگونه انکار میکنید، در حالی که شما ببینید اصلا مراحل پیدایش خودتون را نگاه بکنید. دعوت به تدبر است، دعوت به تفکر است. الله میفرماید کیف تکفرون بالله، چگونه ای انسان ها شما کفر میکنی بالله، یعنی به توحید الله، در حالی که و کنتم امواتا فاحیاکم، شما اموات بودید، مرده بودید، خدا شما را زنده کرد. ببینید شما در سوره مؤمن هم خواندید، غافر، ربنا امتنا اثنتین و احییتنا اثنتین، دو موت دو حیات. این دو موت کجاست؟ و کنتم امواتا، شما مرده بودید. موت اول همون عدم ماست، همون که هنوز به دنیا نیامده بودیم، هنوز به عنوان زنده به ما روح نداده بودند. علامه از کنم خطابی در تفسیر معالم التنزیل نوشته کنتم امواتا ای کنتم نطفا فی اصلاب آبائکم، نطفه بودید در کمر پدرانتون، اون موت اول است. فاحیاکم، خدا شما را زنده کرد در دنیا. فاحیاکم نیست، در دنیا ما زنده شدیم. ثم یمیتکم، دوباره شما را موت میده در دنیا، بازم همین موت دنیا، پس دو تا موت شد و یک حیات. ثم یحییکم، دوباره شما زنده میکند کجا؟ در آخرت، در قیامت. پس معلوم میشه که انسان دوباره در قبر زنده نمیشه، در آخرت زنده میشه. ثم یحییکم ثم الیه ترجعون، بعد از اینکه شما را اونجا زنده کرد به سوی خدا برگردانده میشوید. یعنی همه بعد از زندگی و برخاستن از قبر به سوی میدان محشر می روید، به سوی الله عزوجل برگردانده می شوید. برای چی؟ لوزن الاعمال والحساب. اونجا شما را می برند، اعمال شما را وزن می کنند، از شما حساب و کتاب می گیرند. لذا الله عزوجل می فرماید که این مرحله گذر انسان هست، گذشته انسان هست که انسان این مراحل را طی کرده، لذا این مراحل را الله برای شما ایجاد کرده. پس ای انسان چطور میتونی به ربت کفر بکنی؟ چطور کفر میکنی؟ چطور دلت میاد؟ هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا، اون دلیل انفسی بود، این دلیل آفاقی هست. الله آن ذاتی هست که آفرید برای شما تمام آنچه که در زمین است. یعنی خدای تعالی این مراحل خلقت خود شما را هم ایجاد فرمود برای شما، در زمین هم تمام ما یحتاج و نیازات شما را پیدا کرد. شما ببینید انسان هرچی نیازش هست در زمین است و سبحان الله هرچی به پیش می رود نیازهایش بیشتر میشه. بر اساس بیشتر بودن نیازهایش الله تعالی از همین زمین برایش کشفیات جدیدی را نشان میده. در گذشته این همه رزق و روزی نبود، این همه پول نبود، این همه سرمایه و امکانات نبود، این همه ثروت و دولت نبود، چون اون زمان جمعیت کم بود. مردم نان خشکی میخوردن، مردم یک لیوان شیر میخوردن، دیگه چیزی نبود، چند دانه خرما میخوردن. الان که جمعیت بیشتر شده طبیعتا باید انسان ها از گرسنگی بمیرند، اما هر چی که جمعیت بیشتر میشه الله عزوجل برای انسان امکانات جدیدی از همین زمین، خزائن کشف میشن، معادن، نفت، بقیه از کنم که کشفیات هستن. همه اینها منجر میشن به چی؟ به توسعه.
منجر میشن به سرمایه، منجر میشن به فراهم بودن امکانات. پس همه را الله عزوجل داره به انسان راهش را نشان میده. هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا. الله آن ذاتی است که آفرید برای شما هر آنچه که در زمین است برای همگی شما. ثم استوى الى السماء. بعدا الله عزوجل التفات فرمودند و مستوی شدن به سوی آسمان ها. استوا ای اقبله، یعنی روی آوردن به آسمان ها، متوجه شدن به آسمان ها. فسواهن سبع سماوات. الله عزوجل اونها را اونجا را 7 آسمان برابر کردند. فسواهن سبع سماوات. سواهن به چه معنی هست؟ معنی تسویتهن ای تعدیل خلقهن، آسمان ها را برابر خلق کرد. و اخلاؤه من العوج والفتور، و از کجی و از شکاف و از پاریدگی خالی هست، کاملا برابر است. فسواهن معنیش اینه 7 سماوات. پس ببین در زمین هم برای شما همه امکانات و ذخایر را الله ایجاد کرد، ما یحتاج شما را، و بعد 7 آسمان را بالای سر شما درست کرد. و تنها اینجا نه، و هو بكل شیء علیم، و اون ذات به هر چیز عالم است. البته اونجا ثم استوى الى السماء خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء، اون بیان قدرت کامل هست. و هو بكل شیء علیم، این بیان چی هست؟ علم کامل است. وقتی که این دو چیز ثابت بشه، چی ثابت میشه؟ الوهیت ثابت میشه. یعنی وقتی که اون قدرتش کامل است، علمش کامل است، پس یا ایها الناس اعبدوا ربکم، این رب را که علم و قدرتش کامل است، این را چی کنید؟ فقط پرستش و عبادت کنید. صدق الله العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. در آیه گذشته مراحل خلقت و پیدایش را خواندیم. الله عزوجل فرمود ای انسان چطور میتونی با پروردگارت نسبت به پروردگار کفر بکنی در حالی که خدا شما را آفریده و این مراحل آفرینش شماست. کنتم امواتا فاحیاکم الی آخره. بعد از اون الله عزوجل کلا در رابطه با خلقت اول انسان و پیدایش اول انسان و اینکه الله عزوجل چگونه به فرشتگان اعلام فرمود که من انسان را پیدا می کنم و پاسخ اونها چی بود، در این رابطه الله عزوجل می فرماید و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. زمانی که ربت به ملائکه فرمود، اعلام فرمود من قرار می دهم در زمین خلیفه. مراد از خلیفه، گرچه بعضی میگن خلیفت الله فی الارض انسان را میگویند، اما این ثابت نیست. انسان درباره انبیا هست که اونها خلیفه خدا هستند. یا داوود انا جعلناک خلیفتا فی الارض.
اما خلیفه بودن انسان مفسرین نوشتند مثل امام رازی رحمه الله که جانشین همدیگه هستند، یا خلیفه قومهای گذشته مثل جنات که قبلا بودند الان خلیفه انسانها هستند، یا که هر نسلی میمیرد نسل بعدی میاد جایش را پر میکند. خلیفه به این معنا الخلیفة من یخلف غیره و یقوم مقامه، کسی که به جای دیگری قرار میگیرد و قائم مقام او میشه. پس انا جاعل فی الارض خلیفه معناش میشه یخلف بعضهم بعضا، بعضی دیگر را جانشینی میکنند. قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء. فرشتگان استفسار کردن، سوال کردن، اعتراض نیست. بعضی میگن اعتراض کردن، فرشتگان قدرت و جرأت اعتراض را ندارن. اونها قیاس بر جنات استفسار کردن خدایا این هم مثل اونها خواهد بود؟ اتجعل فیها، آیا شما قرار میدهید در این زمین من یفسد فیها، اون نسلی را که در این زمین فساد کند، و یسفک الدماء، و خونها بریزد. و نحن نسبح، اینجا فرشتگان در واقع خودشون را برای تسبیح و تقدیس، برای طاعت و عبادت نشون میدن، اظهار آمادگی میکنن. این هم بر اعتراض تلقی نشه. بعضی ها طوری تفسیر میکنن که اعتراض تلقی میشه، در واقع این طور نیست. این مثل این میماند که یک اربابی به کارگر خودش میگه، به زیر دست خودش میگه من میخوام به هر حال برای فلان کار یک کسی دیگر رو استخدام بکنم. اون شاید از یک طرف راضی هم باشه چون که کار او سبک میشه، اما او میگه که برای هر کاری من آماده هم، اما هر چی که شما مصلحت میدونید. این در واقع نوعی آمادگی و نوعی اظهار کردن به فرمان هست، به خدمت هست، اعتراض حساب نمیشه. لذا فرشتگان گفتن و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک، ما در حال حاضر هم تسبیح همراه با حمدت میگوییم. خدایا تو پاکی، حمد و ثنا مر تو را برای تو هست. و در آینده هم نقدس لک، نحن نسبح بحمدک فی الحال و نقدس لک فی الاستقبال، در آینده هم ما تقدیس و پاکی تو بیان میکنیم اگر هدف فقط اینه. اما الله عزوجل میفرماید قال انی اعلم ما لا تعلمون. این جواب اجمالی هست، جواب تفصیلی بعداً می آید. من میدانم آنچه که شما نمیدانید، یعنی حکمتهایی در پیدایش آدم هست که از شما مخفی هست. خدای عزوجل در میان اینها اتقیایی، اصفیایی، اولیایی، انبیایی پیدا می کند که فرشتگان به اونها نمی رسند. ای اعلم من الحکم فی ذلك ما هو خفی عنکم، در این حکمت های من میدانم که از شما فرشتگان مخفی هستند. یعنی یکون فیهم الانبیاء والاولیاء والعلماء، تفسیر مدارک. ببینید فرشتگان افضلتر هستند به خاطر اینکه خدا را نافرمانی نمی کنند. اما اگر انسان نافرمانی نکند، انسان طاعت و عبادت بکند، انسان به تمام وظایفی که از سوی ربش به او سپرده شده و محول شده این وظایف را درست انجام بده، انسان از فرشته افضلتر است. دلایلش زیاد هستن، من جمله از دلایل یکی اینه که فرشته اگر شب و روز تسبیح و تقدیس میگوید، این بر اساس فطرتی که خدا در او گذاشته. یعنی فرشته بدون تسبیح و تقدیس نمیتونه باشه. من مثالش را عرض میکنم. مثالش مثل همین نفس کشیدن شماست. نفس میکشید شما، اگر نفس نکشید زنده نمیمانید.
پس ببین نفس کشیدن، نفس را درون بردن و بیرون کردن، این فطرتی شده برای شما. شما از این خسته میشید؟ نمیشید. شما نشستی هم نفس میکشی، خوابیدی هم نفس میکشی، راه میری هم نفس میکشی، غلطیدی هم نفس میکشی، سر درسی مغازی هر کاری میکنی نفس میکشی. پس فرشتگان در فطرت اونها الله عزوجل گذاشته که اونها به هر حال همیشه بدون اختیار به تسبیح و تقدیس مشغول هستند. در جبلت اونهاست، در فطرت اونهاست، در سرشت اونهاست. و الله عزوجل فقط همین فطرت ملکوتیت را در اونها پیدا کرده. اونها اصلا نمیدونن گناه یعنی چه، اونها اصلا نمیدونن خوردن یعنی چه، نوشیدن یعنی چه، شهوت یعنی چه، لذت یعنی چه. پس اونها هر چی که میکنن بر اساس همون فطرت خودشون میکنن. اما انسان، در وجود انسان الله عزوجل هم بهیمیت گذاشته، هم ملکیت گذاشته. قبلا خواندیم در سوره والشمس فالهمها فجورها و تقواها. بهیمیت هم هست، میتونه که درنده باشه، میتونه شهوت پرست باشه، میتونه فاسد باشه. و هم ملکیت میتونه که ملکگونه باشد، اصلا گناه نکنه. حال انسانی که بر خودش اینقدر کار میکنه، خودش را چنان تربیت میکنه، چنان عادت میده که شب و روز به ذکر و یاد الله، به طاعت و عبادت مشغول، لحظه غافل نیست، لحظه گناه نمیکنه. خب این انسان فرشته چی میشه؟ افضل میشه. پس خدا میفرمه من میدانم اون چیزی که شما نمیدانید، که در میان انسان ها چه درهایی هست، چه گوهرهایی هست، چه برگزیدگانی هست. انی اعلم من الله ما لا تعلمون. حاصل عبارت علامه نصفی همینه. خب این جواب اجمالی هست. جواب تفصیلی، الله عزوجل به آدم علیه السلام بعضی چیزها را یاد داد. به چه معنا؟ این نیست که خداوند آموزش داد. فطرت آدم خود به خود بسیاری چیزها را میداند. همونطور که مثلا قبلا عرض کردم فطرت هر موجودی، انسانی حیوانی، این هست که گرسنه میشه به طرف غذایش میره. غذا را خدای عزوجل چطور به اون یاد داده؟ در فطرت او گذاشته. بچه از مادر متولد میشه، دهنش را باز میکند. خب کی بهش گفته از اینجا باید بخوری تا سیر بشی؟ الله در فطرتش گذاشته. وقتی که سینه و پستان را به دهنش میدهن محکم میگیره، محکم میمکه. اصلا گویا این از قبل کلاس دیده، دوره دیده، چطور بلد است. این در فطرتش الله گذاشته. اون جوجه که از بیضه و از تخم بیرون میآید فوراً میره زمین نک میزنه. الله در فطرتش گذاشته. فهدا، او را چی کرده؟ راهنمایی کرده. هر موجودی. پس انسان، آدم را الله عزوجل در فطرتش بعضی چیزها گذاشت و میدونست این چیه اون چیه. خب این برای زندگی در زمین اینها لازم بودن. در دنیا فرشتگان نمیدونستن. فرشتگان نمیدونن گرسنگی یعنی چه، تشنگی یعنی چه، آب برای چه. خلاصه الله عزوجل وقتی که به آدم گفت، آدم خبر داد که اینها چی هستن، این چی چیزی خواصش چیه، اینو میخوریم، می نوشیم، سیراب میشیم. اینم به طور مثال عرض میکنم، قرآن نگفته اونا چی هستن. ما هم لازم نیست بدونیم. ابهمو ما ابهمه الله، هر چی که خدا مبهم کرده شما مبهم بدونید. ولی چیزهایی بودن، نیازهایی برای تفهیم مثال عرض میکنم. فرشتگان متوجه شدن که این آدم صلاحیت خدا در او گذاشته که ما اون را نداریم، لذا اعتراف کردند که ما نمیدونستیم. الله میفرماید وعلم آدم الاسماء كلها، اون قال انی اعلم ما لا تعلمون. میتونه بنویسید
جواب اجمالی حاکمانه، اینجا جواب مفصل حکیمانه. و علم آدم الاسماء، خداوند حکیمانه جواب داد. و علم آدم الاسماء كلها، الله به آدم نشان داد اسمها را، همگی را، همه اسمها را. ثم عرضهم على الملائكه، الله ما آلوسی نوشته المراد بالاسماء صفات الاشیاء و نعوتها و خواصها. صفات اشیاء، خواص اشیاء، این برای چی هست برای چی نیست. ثم عرضهم على الملائكه، سپس آنها را بر ملائکه عرضه کرد. به ملائکه چه دستور داد؟ فقال انبئونی باسماء هؤلاء، به من خبر بدهید نام اینها را، این کنتم صادقین، اگر شما راست میگویید که شما برترید، انسان نمیتونه، خود شما بگید. متوجه شدن فرشتگان. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا، بار اله تو پاکی، ما علم نداریم مگر آنچه که تو به ما آموختی. انك انت العلیم الحکیم، همانا فقط توی دانا، علیم، هر چیز را میدانی. الذي لا يعزب عنه مثقال ذره، از اون یک ذره غایب نمیشه. و حکیم هستی الذي فعله لا يخلو عن الحکمه، فعلش و اون چه که انجام میده از حکمت خالی نیست. خب پس وقتی که فرشتگان نمیدانستند، قال یا آدم انبئهم، ای آدم تو خبر بده. فلما انبأهم باسمائهم، وقتی که خبر داد آدم اون اسماء را، اون صفات را، اون خواص را، الله عزوجل اکنون حجت را کامل کرد بر فرشتگان. قال الم اقل لكم، ای قال الله، آیا به شما نگفته بودم انی اعلم غیب السماوات والارض، غیب تمام آسمان ها و زمین را، مخفیات را میدونم. و اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون، این آفاق بود، از خود شما هم، از انفس شما هم میدانم، آنچه که ظاهر میکنید، آنچه که مخفی میکنید. بالاخره ثابت شد که آدم علیه السلام ویژگی های دارد، خصوصیاتی دارد، نعوتی دارد که اونها را فرشته ها ندارد. پس از اینجا ثابت شد برتری آدم بر فرشتگان. الله عزوجل به وسیله این امتحان برتری را ثابت کرد. وقتی که برتری ثابت شد، حال به فرشتگان دستور داد که در مقابل آدم تعظیم بکنند. آدم را چی بکنند؟ تعظیم بکنند، ادای احترام بکنند. چنانچه فرشتگان آماده شدند. اولا این تعظیم برای این هست که آدم مافوق است، آدم مخدوم است، آدم و اولادش، و فرشتگان چی هستند؟ خادمند. باید تمام امور اینها را فرشتگان رتق و فتق بکنند، خدمت بکنند، هر چی که الله دستور میده، البته اونم به دستور الله. لذا الله می فرماید و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، زمانی که ما گفتیم به ملائکه اسجدوا لآدم، آدم را سجده کنید. اینجا یک اصطلاحی خدمتش عرض کنم، وقتی که اذ می آید، بقیه مفسران می فرمایند که اونجا اذکر مقدره، مثل تفسیر جلالین، بقیه اهل تفسیر. مثلا اونجا خواندیم اذ قال ربك للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه، او اذکر. اینجا هم هست و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، ای اذکر. اما شیخ بزرگوار ما شیخ حسین علی رحمه الله می فرماید لازم نیست یک فعلی از خارج بیاریم مقدر بکنیم، فعل این اذ در خود همون جمله هست و ما قبل و ما بعد نگاه کنید، متعلق اذ را پیدا می کنید، معنا بهتر درست میاد.
مثلا و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه، قالو هست. قالو خب از چون ظرف هست همیشه مقدم میشه یا معمولا مقدم میشه، لذا قالو اتجعل، فرشتگان گفتند ای خدایا آیا قرار میدهی من یفسد فیها و یسفک الدماء؟ کی گفتند؟ اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. کی گفتند؟ زمانی که رب گفت انی جاعل فی الارض خلیفه. پس این متعلق قالو هست. یا اونجا هست و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، این را کی گفت این قلنا؟ این عرض کنم که فسجدوا این فعل است، ملائکه همه سجده کردن الا ابلیس. کی سجده کردن؟ اذ قلنا، وقتی که ما بهشون گفتیم سجده کنید. بس متعلق همونجا مذکوره. خب خدای عزوجل به ملائکه دستور داد که سجده بکنم. مراد بنده عرض کردم مراد تعظیم هست، ادای احترام هست. حتی بعضی از علما نوشتند که این سجده به معنی وجه جبهه علی الارض نیست. علوسی رحمه الله نوشته قیل المعنى اللغوی مراد از سجده تعظیم، ادای احترام، ولم يكن فيه وضع الجباه، وضع جبهه نیست، بل کان مجرد تذلل و انقیاد. الان خدا میدونه ملائکه اصلا چه شکلی هستند، هیچ که شکلشون را ندیده. آیا تعظیم اونها هم مثل ما؟ تعظیم ما به زمین افتادن است، اونها شاید فرق میکنند نوعش. بالاخره ادای احترام هست. و بعضی حتی گفتند که اسجدوا لآدم، لآدم منظور این نیست که خود آدم را، بلکه آدم را قبله درست کنید. سجده برای آدم به عنوان قبله، سجده اصل برای الله است. همونطور که ما الله را سجده میکنیم ولی بیت الله را از کنم مورد توجه قبله من قرار، سجده من قرار دادیم. علی ای حال، اگر سجده چه به معنی تعظیم باشه چه به معنی همین سجده وضع الجبهه علی الارض باشه، هر چی باشه، این سجده سجده عبادت نیست که آدم را عبادت کنید. این سجده ادای احترام هست و در ادیان گذشته این بوده، در دین ما همین هم نیست. مثلا در دین یوسف علیه السلام بود، حضرت یعقوب و همسرش و همه فرزندان برای یوسف ادای احترام بود، احترام گذاشتن. اما رسول الله صلی الله علیه وسلم در این دین فرمود که سجده برای غیر خدا نیست مطلقاً. این سجده عبادت نه، سجده تعظیم. چون اون صحابی گفت یا رسول الله در ایران و روم امرای خودشون را ادای احترام میکنند، تعظیم میکنند. همون آن حضرت ناراحت شد، فرمود که نه، اگر این در این دین درست بود من به زن میگفتم شوهرش را اینطور احترام بذاره. پس سجده عبادت در هیچ دینی نبوده، در ادیان گذشته هم نبوده. خدای عزوجل لعنت میکنه یهود و نصارا را که اتخذوا قبور انبیاء مساجد، سجده کردند. خب اونجا جایز نبود، اگر جایز بود چرا لعنت؟ پس این به معنی تعظیم بود، در ادیان گذشته بود، در دین اسلام نیست. بالاخره فسجدوا، همه سجده کردن الا ابلیس، مگر ابلیس. ابلیس از جان هست، از جنات هست. الا ابلیس کان من الجن، از جنات. خب سوال اینجاست که وقتی که ابلیس از جنات هست چرا ابلیس سجده بکند؟ دستور به ملائکه است، او جز ملائکه نیست. جوابش اینه که درسته او از ملائکه نیست، ولی به او دستور خصوصی الله دادند، به او جداگانه فرمودند که ای ابلیس تو هم بیا سجده بکن. از کجا معلوم؟
در قرآن آیه است قال ما منعك ان تسجد اذ امرتك، ای ابلیس چه چیزی مانع سجده شد وقتی که من دستور دادم، امرتک، من تو را دستور دادم. معلوم میشه الله او را هم دستور داد. پس ابلیس سجده نکرد. در فرشتگان این چیزها نیست، بهیمیت اصلا نیست، تکبر نیست، غرور نیست، در اونها اطاعت و انقیاد محض. اما این نه، در این جنات مثل انسان ها هر دو قوت هست. اینجا بهیمیت بر او غالب شد. ابا واستکبر، ابا کرد، انکار کرد، تکبر کرد. و کان من الکافرین، از کافری شد. بعضی کانه را به معنی ساره کردن، ساره من الکافرین، از کافری شد. بعضی گفتن نه، و کانه ای کان فی علم الله، از قبل در علم الهی از کافرین بود. یعنی الله میدونست این کافرین سجده نمیکنین، کافر میشه. بالاخره ابلیس سجده نکرد، ابلیس انکار کرد. بعد از این الله عزوجل، ببینید آدم و حوا از خاک پیدا شدند، اینها در زمین بودند. همین زمین همه این اتفاقات رخ داد. بعدا خدای عزوجل از زمین اینها را برد به آسمان ها. پس مولد اول و مسکن اول و جای اول کجا؟ زمینه. خدا بعد برد به بهشت، به آسمان ها. و قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه، ما گفتیم ای آدم سکونت کن، زندگی کن تو و زوجت، همسرت که حوا باشه، در بهشت. و کلا منها رغدا حیث شئتما، بخورید از آن بهشت رغدا با فراخی یا خوشگوار، فراوانی، حیث شئتما، هر جا که شما خواستید. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین، اما نزدیک نشوید این درخت را، اون وقت از ظالمین میشید. این یکی را نزدیک نشید. ببینید اون درخت در اون شر نبود. در بهشت اصلا شر وجود نداره، ضرر وجود نداره، اما این امتحان الهی بود. الله عزوجل مقدر کرده بود که به هر حال اینها در این امتحان لغزش می لغزند و به همون جای اولی، چون الله قرار بود که خلیفه قرار بده اینها را، خلیفه باید در زمین باشند. پس الله فرمود ولا تقرب هذه الشجره. این درخت چی بود؟ این امتحان آدم و حوا است. اما این درخت چی بود؟ ببینید نه در قرآن کریم، نه در فرموده ها و تعلیمات رسول اکرم صلی الله علیه وسلم این درخت تعیین نشده. خدا وقتی که نخواسته برای من و تو تعیین بکند، چرا ما اصرار داریم؟ حاشیه کتاب ها، تفسیر ها، چیزهای ضعیف، یکی میگه انجیر بود، یکی میگه گندم بود، یکی میگه انگور بود، یکی میگه فلان بود. وقتی که خدا تعیین نکرده ما هم نباید تعیین بکنیم. علامه امام رازی نوشته واعلم انه لیس فی الظاهر ما يدل على التعیین، ظاهرا هیچ نصی وجود نداره که بر تعیین این درخت دلالت بکنه. فلا حاجت الى بیانه ایضا، نیازی به بیانش نیست. و این سوالات را ما سوالات بنی اسرائیلی میدانیم، چیزی که قرآن و بقیه نصوص نگفتند، وقت تلف کردن و وقت ضایع کردن. شاید شما مثلا ببینی یه مفسری یک دو صفحه را 10 روایت، اونم روایت همه بنی اسرائیلی بیار، این به نظر ما وقت تلف کردن است. اگر واقعا دانستن این درخت خیری داشت، نفعی داشت، الله عزوجل به ما میگفت. پس الله تعیین نکرده، شما دنبال تعیینش نباش. یه درختی بود. ولا تقربا هذه الشجره، این درخت را نزدیک نشوید.
فتکونا من الظالمین، شما از ظالمین میشید. الله تعالی میفرماید بعد از این شیطان اونها را فریب داد، لغزان. فازلهم الشیطان، ازلال به معنی لغزاندن، اون اضلال نیست، صادضا، اون به معنی گمراه کردنه، ازلال است به زا رازا که از زلت هست. زلت به معنی لغزیدن. فرق زلات با آثام، با اسم، با گناه، با معصیت اینه که گناه اونه که انسان قصدن میکنه، با اختیار خودش میکنه، ولی زلت اونه که انسان بلا قصد میکنه، بدون اراده میکنه. از زلت الطین هست، لغزیدن در گل. شما یه جای میری گل میلغزی میفتی، شما قصدن خودت را انداختی، برای این انسان گناهکار نمیشه. اصل زلات گناهی ندارن و برای انبیا زلات استفاده میشه، یعنی اون خلاف اولایی که از اونها سر زده، خلاف افضلی که از اونها سر زده، بدون اختیار بوده. اینجا هم آدم قصدی نداشت که خدا را ناراضی بکنه. الله عزوجل در جای دیگه میفرماید فنسی آدم ولم نجد له عزما. آدم فراموش کرد، ما در او عزمی و تصمیمی بر گناه ندیدیم. تصمیم برای گناه نداشت، تصمیمی برای اینکه امر خدا را خلاف بکنه نداشت. این را میگن زلت. پس اولا امام نصفی نوشته که و هذا دلیل علی انه یجوز اطلاق اسم الزلت علی الانبیاء علیهم الصلوات والتسلیم. این خودش دلیلی هست که اسم زلت بر انبیا چی میشه؟ اطلاق میشه، کما قال مشایخ بخاری. خب زلت یعنی چه؟ فانه اسم لفعل یقع على خلاف الامر من غیر قصد الى الخلاف. زلت نام فعلی هست که خلاف اون چی که انسان بخواهد واقع میشه، از انسان سر میزند، اما بدون اینکه قصد خلاف را داشته باشد. که زلت الماشی فی الطین، مثل لغزش کسی که در گل راه میره. پس الله عزوجل میفرما آن دو را لغزاند شیطان، فازلهم الشیطان عنها. خب شیطان که اونها را لغزاند، فاخرجهما مما کانا فیه، اونها را بیرون کرد از آنچه که آن دو بودند، آن کرامتی که اونها در اون کرامت بودند، آن مهمانی و جایگاهی که اونها در اونجا، اونها را بیرون کرد. هدفش همین بیرون کردن بود. ببینید شیطان میدونست. شیطان به اونها چی گفت؟ و قاسمهما انی لکما لمن الناصحین. قسم خورد من خیرخواه شما هستم. یعنی در وجود اونها حرص پیدا کرد. انسان وقتی که حریص باشه بی اختیار به طرف اون شی میره. حرص در صورتی پیدا میشه که تشویق بشه انسان. و بعد حکمت اون درخت را برای اونها به دروغ بیان کرد. اونها آدم و حوا علم غیب نداشتند و نمیدونست این تو دلش چقدر دشمن ماست. این میخواد که اون سجده نکرده، این میخواد ما را بلغزاند و ما را از به نافرمانی خدا گرفتار بکند. اونا از ظاهر شیطان نمیدونست. شیطان قسم میخورد برای اونا، انی لکم لمن الناصحین، قسم خورد من خیر خواستم. و گفت که ما نهاکم عن هذه الشجره الا ان تکونا، عرض کنم که من الخالدین، مگر شما دو فرشته میشه یا همیشه اینجا میمانید. لن تکونا ملکین او تکونا من الخالدین.
شما فرشته میشید یا همیشه در این بهشت میمانید. خب انسان حریص چنین جایی بره از اونجا دیگه خارج نشه. لذا به این شکل اونها را فریب داد. و بعد عرض به خدمت شما که شیطان، بعضی از علما اینطور گفتن که اون درخت خاص را که الله تعالی اشاره کرده بود، اون درخت را هم شیطان نمی گفت چون میدونست اینا خلاف نمی کنن. یه درخت دیگر که شبیه اون درخت بود، خب الله عزوجل نوع اون درخت را ذکر کرده بود. اینا نمیدونست اینم ممنوعه، بعضی اینطور توجیه کردن. علی ای حال اینا از اون درخت خوردند، اشتباها خوردند، لغزیدند و خوردند، فراموش کردند و خوردند. به محض اینکه خوردند، لذا اون وضعیتی که در بهشت داشتن اون را از دست دادن. اول لباس های بهشتی از اونها گرفته شد. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما، اصلا تمام اعضای بدن و شرمگاه ها ظاهر شد. واتفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه، برگهای درختان بهشت را می چسبوندند. از دست دادن دیگه نعمت را. شیطان در این توطئه‌اش موفق شد. اما یک نکته دیگه این که شیطان چطور آمد اونها را فریب داد. شیطان را که خدا بیرون کرد. بعضی میگویند شیطان که وقتی که داشت بیرون میشد، در همین زمانی که بیرون میشد در مسیر آدم و حوا را دید و همه این داستان اونجا صورت گرفت. بعضی میگویند اینجا هم بنی اسرائیلی زیاد هست، روایت های بنی اسرائیل. بعضی میگویند که شیطان آمد در بهشت قرار گرفت، اون بیرون بهشت بود، آدم و حوا داخل بودن، از اونجا صدایشون زد و باشون حرف زد. بعضی میگویند که شیطان در دهان یک حیوانی قرار گرفت، مخفیانه از پیش فرشتگان قاچاقی دزدکی آمد در بهشت. چیزهایی که انسان تعجب میکنه اینها چطور این اقوال را بعضی باور کردند. بهشت باغوحشه که هر حیوانی بیاد تو بهشت بیاد و شیطان هم اونجا بیاد مثل این قاچاق فروشا قاچاقی بره، ملائکه نبینند. لذا اینها همه حرفهای پوچی هستند. بهترین توجیه اونه که قرآن فرموده فوسوس لهما الشیطان لیبدی لهما ما وری عنهما من سواتهم. شیطان وسوسه انداخت. خدای عزوجل این قدرت وسوسه را در وجودش قرار داده، در وجود شیطان. چطور الان شما انسانها شیطان را میبینید که چطور در اون رگهایی که خون هست، رسول الله فرمود مجرای خون انسان میاد از اونجا داخل میشه. حتی نماز میخوایم میگه اذکر کذا اذکر کذا، اون باغ، اون مغازه، اون پاساژ، گوسفند، هی میاد به انسان وسوسه میگه. انسان نمیدونه چطور آمد. لذا به این صورت در وجود آدم و حوا رفت و کیفیتش را الله عزوجل بهتر میدن. این هم قرآن مبهم گذاشته، ما هم مبهمش میگذاریم. لذا الله می فرماید فازلهما الشیطان عنها فاخرجهما مما كانا فيه. شیطان آن دو را لغزاند، بیرون کرد آن دو را از آنچه که در آن بودند. و قلنا اهبطوا بعضكم لبعض. الله دستور در این حکم حاکمانه بنویسید. ما به آنها گفتیم اهبطوا، بیایید پایین. پایین یعنی به سرای اولتون، به همون زمین، همون جایی که از اون جد درست شدید. بعضی برای بعضی دشمن هستید. بعضی میگویند که اهبطوا صیغه جمع هست، آدم و حوا 2 نفر بودند، ابلیس هم شامل است. به ابلیس هم دستور داده شد از بهشت هم بیاد پایین، الان دیگه از آسمان ها هم بیاد پایین، دیگه اونجا حق نداره. بعضکم لبعض عدو. لذا در
زمین این خاصیت هست که دشمنی و عداوت معمولا هست. ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین، برای شما در زمین محل استقرار موقت هست و متاع هست، بهره‌گیری هست، استفاده کردن هست از نعمتهای اونجا تا مدتی. بالاخره اینجا آمدند و آدم علیه السلام و حوا همطور مات مانده بودند، زبانشون بند شده بود، فکرشون کار نمی کرد، ذهنشون کار نمی کرد. اونا عرض کنم که هنگ کرده بودن، به تعبیر امروزی ها هنگ کرده بودن که چطور ما ربمون را ناراضی کردیم. اصلا نمیدونستن چی بگند، سرگردان بودن تا اینکه الله عزوجل اونها را تلقین کرد چی بگند. این نیست که قبلا اینو گفتند و اونو گفتند و نه، بعضی اینجا میگویند که اون چیزی که خدا تلقی کرد چیزی دیگه بود. بعضی گفتن که خداوند به اونها تلقین کرد که اون آدم وسیله بگیره پیامبر آخر الزمان را، محمد را، تا خدا او را ببخشه. وسیله گرفت. خدا بهش گفت که تو از کجا فهمیدی که چنین پیامبری من دارم؟ گفت اونجا که بر عرش نوشته بود لا اله الا الله محمد رسول الله، اونجا من میدونستم این بنده مقرب تو هست که اسمش با اسم شما نوشته. بعضی گفتن که آدم به 5 تن پاک توسل جست، خدایا به حق محمد و علی و فاطمه و حسن و حسین منو ببخش. این روایت ها هم سنی هم شیعه درست کردند. درست اینا تو کتاب ها هستند ولی اینها اصل و ریشه و اساس ندارند. خدا گفت این 5 تن را از کجا میدونی؟ و اسمایشون را بر عرش دیدم. اینها هیچ کدوم با آیات قرآن مجید همخوانی ندارد. آدم علیه السلام از رب دریافت کرد کلمات را خود قرآن گفته، نیازی به تفسیر ما از این نوع احادیث موضوعه و از این نوع احادیث من درآوردی نیست. از آدم از الله عزوجل چی دریافت کرد؟ القرآن یفسر بعضه بعضا، قرآن خودش آیاتش را تفسیر می کند. قال ربنا ظلمنا انفسنا، گفتند هر دو بار الها ما بر خود ظلم کردیم، و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین، اگر ما را نبخشی و بر ما رحم نکنی، بر ما ترحم نکنی، ما از زیانکاران میشیم. این کلمات را الله عزوجل به این دو بنده اش تلقین فرمود و با این کلمات ربشون را راضی کردن. الله اونها را عفو کرد، الله از اونها درگذر فرمود. لذا الله می فرمایند فتلقى آدم من ربه کلمات، دریافت آدم از ربش کلماتی، با این کلمات را ورد زبان کرد که فتاب علیه، الله بر او رجوع کرد. انه هو التواب الرحیم، این دلیل است همانا آن ذات تواب هست، به کثرت رجوع کننده است یا توبه پذیر است، و بعد از اینکه بندگان توبه کردند الرحیم، مهربان است. ببینید بعد از صفت توبه الله عزوجل بعد از ذکر توبه صفت خودش را بیان می‌فرماید التواب الرحیم. ایما و اشاره به این نکته هست که این صفت مطلقاً برای خداست، نه در وقت توبه آدم. هر کسی توبه بکند الله تواب الرحیم است. گویا تشویقی هست برای بقیه انسان ها که اونها هم از اشتباهات خودشون و از عملکردهای خودشون پشیمان بشند و به سوی الله مهربان رجوع کنند، توبه بکنند. خب اونجا خدا دستور داد قل نهبتو، حکم حاکمانه بود. بعد از این توبه شاید توقع و انتظار میره که توبه قبول شد برگردی بیای به بهشت. نه، بعد از این هم حکم همینه،
حکم حکیمانه اینجا هست. اونجا حاکمانه، اینجا حکیمانه. قل نهبطوا منها جمیعا، ما به آنان گفتیم که شما همون پایین بمانید. این امر ابقایی هست. امر چیه؟ ابقایی هست. در روایت ها آمده که آدم علیه السلام سرگردان شد و تا به میدان عرفات آمد. اینجا محل اجابت دعاست، اینجا محل قبولیت توبه است. اینجا این کلمات را دریافت و خواند، الله عزوجل از او قبول کرد. پس الله فرمود که قل نهبطوا منها جمیعا، پایین بیایید از اون بهشت، یعنی اونطور پایین بمانید همگی. معنیش این نیست که اهبطوا تکرار است، بلکه اهبطوا برای این هست که اون حکم اهباط بعد از توبه و پذیرش توبه هم به جای خودش هست. امام رازی نوشته الامر بالهبوط باق بعد التوبه، بعد از توبه هم این دستور هبوط چی هست؟ باقی هست. لأن الامر به كان تحقیقا للوعد المتقدم، چون الان به خاطر اون وعده‌ای که متقدم هست، جلوتر هست، باید بمانن. اون وعده چی بود؟ ای انی جاعل فی الارض خلیفه، فی قوله انی جاعل فی الارض خلیفه، اون امر، اون وعده متحقق باید بشه. پس در صورت محقق میشه که باید بمانند همینجا. اهبطوا منها جمیعا. حکمت اهباط چیه؟ حکمت پایین ماندن چیه؟ الله میفرماید من دیگه اینجا شما را مکلف میکنم، برای شما پیامبر میفرستم، برای شما هدایت میفرستم. هر کسی که از من تبعیت کرد، از هدایتی که من فرستادم پیروی کرد، از نبی و مرسلی که من فرستادم او را اتباع کرد، جایش همین جای اولی هست، بهشت. الله میفرماید فاما یأتینکم منی هدی، اگر پیش شما آمد از جانب من هدایتی، دین ایمانی، فمن تبع هدایا، هر کسی که پیروی کرد از هدایت من، فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. نتیجه اتباع اول و دوم، هیچ خوفی بر آن گروه نیست، آنهایی که اتباع می کنند، ولا هم یحزنون، درباره آینده هم هیچ حزن و غمی ندارند. این بشارت است برای کسانی که پیرو راستین هستند. اما آنهایی که کفر و انکار کنند، تخویف اخروی برای آنان. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، آنهایی که کفر کنند و تکذیب کنند. کفر انکار قلبی هست، تکذیب انکار زبانی هست. می نویسید کفروا انکار قلبی، کذبوا انکار زبانی. کسانی که کفر کنند و تکذیب کنند آیات ما را، نتیجه اول بنویس. اولئک اصحاب النار، اینها اصحاب نار هستند، اهل آتشند. نتیجه دوم، هم فیها خالدون، اینها در اون آتش همیشه میمانند به دلیل کفر. پس عنایت فرمودید که الله عزوجل دستور دادند که همونجا بمانید، چون در آینده این اصول هست، این ضابطه هست که هر کسی از پیام الهی تبعیت کرد، از برنامه هایی که برای زندگی شما میفرستد، از اون برنامه ها پیروی کرد و تبعیت کرد، اون برای همیشه هیچ خوف و هیچ غمی نیست، جایش راحت امنه. اما کسی که تکذیب کرد عاقبتش اینه. خب بس این بود بیان پیدایش آدم علیه السلام و اصلا انسان ها، و هم بیان عداوت ابلیس و شیطان و اخراج آدم و حوا از بهشت، و بعدا در نتیجه اسکان در زمین و قانون خدا و ضابطه خدا برای زمینیان. بعد از این الله عزوجل مورد خطاب قرار می دهد
بنی اسرائیل را. استحضار دارید که بنی اسرائیل گروهی بود که در مدینه منوره اینها زندگی می کردند. باشندگان مدینه 4 گروه بودند: 1 مسلمانان، 2 کفار مشرکین که اونها عموما عرب ها بودند، 3 بنی اسرائیلی ها، علمای اهل کتاب. علمای اهل کتاب که اونجا ساکن بودند، اینها معمولا قشر باسواد و تحصیل کرده بودند، به هدف خیر آمده بودند، به نیت ایمان و نصرت نبی خاتم. و 4 منافقین که اینها بین بین بودند. لذا مؤثرترین قشر اونجا بنی اسرائیل بود. بقیه جهال و عوام و بی سوادها چشمشون به بنی اسرائیل دوخته بود، چون اینها هم از نظر دینی سواد داشتند، هم از نظر دنیوی سواد داشتند، هم اقتصاد و نبض اقتصاد به دست اینها بود. به هر حال گروه قدرتمند بودند. بنابر همین الله عزوجل با یک اهتمام ویژه از اینجا تقریبا تا 12 رکوع همش روی سخن و بحث بر بنی اسرائیل است، چون بنی اسرائیل خیلی بلوف میزد، خودش را ملا میدونست، خودش را اهل کتاب میدونست. الله عزوجل همه خباثت های اونها را ذکر فرمود. اول همه نعمت هایی که بر اونها عنایت فرمود، بعدا همه فساد و خباثت ها را در طول تاریخ اونها مرتکب شدند و اونها را الله عزوجل دعوت داد به ایمان. برای هدایت بنی اسرائیل و اصلاح بنی اسرائیل خدای عزوجل چند چیز ذکر می فرماید که خلاصه همه این مطالب را در این چند چیز هستند. 1 یادآوری نعمتها بر آبا و اجداد بنی اسرائیل، نعمتها را خدا ذکر می فرماید. 2 در نظر گرفتن شرط یادآوری انعامات بر آبا و ذکر خباثت ها و خیانت های آبا و اجداد، ذکر خباثت ها و خیانت های آبا و اجداد. ببین من اونها را چقدر نعمت دادم، اونها چقدر خیانت کردند. 3 ذکر بداعمالی بنی اسرائیل موجود در زمان نزول قرآن. شما چه فسادی داری میکنی، شما موجودین. 4 ذکر قتل انبیا توسط آبا و اجدادشان. 5 ذکر تکذیب بنی اسرائیل موجود نبوت رسول الله را، در حالی که قبل از تشریف آوری رسول الله بشارت اون نبی را میدادند که نبی موعود اینجا مبعوث میشه. لذا همه اینها را الله عزوجل بعد از اینکه ذکر میفرماید یک برنامه اصلاحی که شامل بر 8 امر و 4 نهی هست در جهت اصلاح بنی اسرائیل هم در این آیات ذکر میشه. 12 تا در واقع دستورن، 4 تا امر، 8 تا امر، 4 تا نهی. لذا این امر اول است، ذکر نعمت ها. الله می فرماید یا بنی اسرائیل. اسرائیل، اولا خدمت شما عرض کنم که اسرائیل لقب حضرت یعقوب است. اسرائیل یعنی بنده خدا. میدونید که اینها همه فرزندان یعقوب هستند و خدای عزوجل چه نعمتهای به اینها داده. به صورت خلاصه عرض کنم که شما هم خواندید، حضرت ابراهیم علیه السلام 8 تا پسر داشتند، اونطوری که در کتاب ها نوشتند. بزرگترین پسر ایشون سیدنا اسماعیل بود و بعد از اون سیدنا اسحاق و 6 پسر دیگه دارد. از
اسماعیل فقط خودش نبی بود، اما از اسحاق الله عزوجل نسلش را تمام پیغمبر قرار داد. فرزندش یعقوب بود که پیغمبر شد. فرزندان یعقوب زیاد بودند، از جمله فرزندان یعقوب یوسف پیغمبر شد. بعد از یوسف علیه السلام 400 سال بعد موسی و هارون به پیغمبری برگزید. دیگه پیغمبر نبود در میان اینها، در وسط 400 سال حدوداً بعد از یوسف موسی و هارون پیغمبر شدند. بعد از موسی و هارون تا زمان سیدنا عیسی 4000 پیغمبر دیگر از بنی اسرائیل هست و آخرین پیغمبر خاتم الرسل بنی اسرائیل، قوم بنی اسرائیل، سیدنا عیسی هست. شما در سوره صف خواندید، هم موسی گفت یا قوم، هم عیسی گفت یا بنی اسرائیل. هر دو پیغمبران بنی اسرائیل بودند. 4000 پیغمبر بین اینها هست. لذا این همه انعام برای هیچ قومی نشده. خدا علاوه از اینها به اینها پادشاهی هم داد. ملوک زمین بودند، پادشاهان زمین بودند. و نیز الله عزوجل بعد از این در تورات و در انجیل اعلام فرموده بود که آخرین نبی از بنی اسماعیل خواهد بود. لذا آخرین نبی از فرزندان برادر دیگر، برادر اسحاق اسماعیل، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم خاتم الرسل مبعوث شد، آمد به مدینه منوره. اینها هم از شام آمده بودند، چون در کتابهای خودشون اون فضائلی که کسانی که از نبی خاتم استقبال میکنند و نصرت میکنند انصار او میشوند خونده بودند. آبا و اجداد اینها به همین نیت آمده بودند. اما اینجا وقتی که نبی خاتم آمد، با وجودی که شناختند، دو چیز نگذاشتی که حب جاه، پست، مقام، مرجعیت، ریاست، رهبریت مذهبی همیشه مشکل از رهبران مذهبی است. و دوم حب مال، درآمد از بین میرفت، دکان تعطیل میشد، بازار کساد میشد. این دو چیز باعث شد که بنی اسرائیل ایمان نیاورند. الله عزوجل در این آیات همین نکته را یادآوری میفرماید. الله میفرماید یا بنی اسرائیل، ای فرزندان یعقوب، اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، یاد کنید نعمت من را، اون نعمتی که من بر شما انعام کردم. و اوفوا بعهدی اوف بعهدکم، و شما وفا بکنید به عهد من، یعنی به عهدی که با من دارید. اوف بعهدکم، من هم وفا میکنم به عهد شما، یعنی به عهدی که من خدا با شما بستم. اصلش از به عهدی یعنی به عهدکم ایایا، با عهد شما که با من دارید وفا بکنید. من وفا میکنم به عهدکم یعنی به عهدی ایاکم، با اون عهدی که من خدا با شما دارم. مراد از این عهد چیه؟ یکی که بعضی گفتند اون عهدی هست که خدای عزوجل در وادی الست گرفت از همه بنی آدم. بعضی اون عهد را گفتند. بعضی گفتند که نه، مراد از عهدی هست که در تورات گرفته شده، که نبی خاتم از نسل اسماعیل هست، همه ایمان بیاورند، خداوند گناهانشون را معاف میکند، وارد بهشتشون میکند. این عهد است. امام رازی همین نوشته در تفسیر کبیر: ان الله تعالی کان عهد الی بنی اسرائیل فی التورات. خدا در تورات از بنی اسرائیل این عهد را گرفته بود که انی باعث فی بنی اسماعیل نبیا امیا، من در فرزندان اسماعیل نبی امی، این اسماعیل که عموی شما میشه، عموی پدر شماست، جد شماست،
در میان فرزندان اونها نبی امی میفرستم. فمن تبعه و صدق بالنور الذي یأتی به ای بالقرآن، هر کسی او را پیروی کرد و اون نوری که با او میفرستم او را تصدیق کرد، یعنی قرآن را، غفرت ذنبه و ادخلته الجنه، گناهش را میبخشم و او را وارد بهشت میکنم. پس ببینید این عهد در تورات بود و بعضی گفتند مراد این عهد است در قرآن هست. ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل و بعثنا منهم 12 نقیبا، از بنی اسرائیل پیمان گرفت و در 12 تا سردار تعیین کرد. و قال الله انی معکم، این عهد خدا با اونها است، انی معکم، من شما را یاری میکنم، به شما چی کار بکنید؟ لئن اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسلی، نماز بخوانید، زکات بدهید، به همه پیامبران من ایمان بیاورید، و عزرتموهم، و اونها را احترام بگذارید و یاری و نصرتشون بکنید. بله، پس این پیام هست. و اخرتم الله قرضا حسنا، اگر شما به این تعهد عمل کردید، لأکفرن عنکم سیئاتکم و لأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانهار، این پیمان خدا است. خلاصه همه اینها یکی است، حاصل و نتیجه ایمان به رسول الله است، ایمان به نبی خاتم النبیین است، در قبال اون ایمان بهشت، مغفرت، رهایی از جهنم، نجات از جهنم. لذا الله می فرماید شما با عهدی که با من بستید وفادار باشید، منم با عهدی که با شما بستم وفادارم. و ایای فرحبون، این راهکار است، فقط از من بترسید، از چیزی دیگه و از کسی دیگه نترسید. خب اینجا چند امر خدا داد؟ عرض کردم 8 تا امر هستند و 4 تا نهی. امر اول اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، این امر اول بنویس. امر دوم و اوفوا بعهدی اوفه بعهدکم، وفا کنید. امر سوم و ایای فرهبون، فقط از من بترس ای فرزند اسرائیل. امر چهارم و آمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم، و ایمان بیاورید به آن کتابی که نازل کردم من، در حالی که تصدیق کننده آن کتابی هست که با شما است. لما معکم یعنی موافق تورات است، موافقا لما معکم من التورات في التوحید والنبوة والاخبار و نعت النبی، از نظر توحید، نبوت، قیامت، صفت پیغمبر، مثل تورات معالم التنزیل نوشته. پس شما به او ایمان بیاورید. ولا تكونوا، این نهی اول است، ولا تكونوا اول کافر به، ای بنی اسرائیل شما اولین کافر نباشید. اولین کافر، ببین وظیفه شما چی است؟ اولین مؤمن باشید، چون شما عالمید، شما تشخیص میدهید، شما میشناسید. فإن وظیفتكم ان تكونوا اول من آمن به، وظیفه شما چیه؟ اولین مؤمن شما باشید. لما انکم تعرفون حقیقت الامور، حقیقت الامر، روح المانی، چون شما حقیقت امر را میدونید، واقعیت را میدونید، بس انتظار و توقع از شما چیه؟ که اولین مؤمن باشید. پس شما اولین کافر نباشید. ولا تكونوا اول کافر به، این نهی اول بود. 4 تا امر خواندیم، فعلا یک نهی. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، در مقابل آیات من پول اندک نگیرید، ثمن قلیل نگیرید. ببین پول کم نمی گرفتند، سرمایدار بودند، تمام خزائن در دست اونها بود. هر چی بگیرید در مقابل
بهشت در مقابل نعمت خدا، در مقابل اجر و پاداش الهی خیلی کم است. اصلا از هر نفر $1,000,000 بگیر. لذا کسانی که در مقابل دین فروشی هر چی میگیرند در مقابل نعمت خدا ثمن بی ارزش ولا تكونوا اول کافر به ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، با آیاتم پول اندک نگیرید، و ایای فاتقون، فقط از من بترسید. اینا نسخه های درمان هستند. اگر انسان از خدا بترسد اون انسان چی میشه؟ هدایت میشه، اون انسان اصلاح میشه، درست میشه. اما چون در درون خوف نیست، تقوا نیست. ولا تلبسوا الحق بالباطل، این نهی سوم هست. ای بنی اسرائیل خلط نکنید حق را با باطل. و نهی چهارم و تکتم الحق، ای ولا تکتم الحق، حق را مخفی نکنید، کتمان نکنید. ببینید فرق خلط و فرق کتمان چیه؟ فرق تلبیس و فرق کتمان چیه؟ علماء یهود برای گمراه کردن مردم 2 حربه به کار می بردند. اون کسانی که می آمدند از اونها استفسار می کردند، از اونها هدایت می طلبیدند، راهنمایی می خواستند، بستگی داشت که اون چه کسی است. اگر کسی می آمد که بی سواد محض بود، کسی می آمد که هیچ چیزی نمیدونست، از الف با هم خبر نداشت، او می گفت که آیا این پیغمبر جدید تو کتاب ما هست، پیش بینی شده؟ می گفت نه اصلا. پس در مقابل این چیکار میکرد؟ کتمان میکرد در مقابل کسانی که بی سواد بودند. خب گروه دوم که می آمدن، اگر کسی می آمد که یه مقدار سواد داشت، کمی تورات خونده بود، چیزهای حالیش می شد، او می آمد سوال می کرد، می گفت که درباره این پیغمبر در تورات پیش بینی نشده؟ اونجا خلط می کرد، می دونست این خبر داره، خلط مبحث می کرد. می گفت چرا؟ یک سری چیزهایی هست ولی همه علائم تو این دیده نمیشه. به عنوان مثال می گفت خدای تعالی قرار بوده که از فرزندان اسرائیل از خود ما این پیغمبر را بفرسته، این نیست. پس طوری می کرد که اون بیچاره فریب بخوره، خلط مبحث می شد برای او. یا مثلا می گفت که این برای قوم خودش هست، برای ما نیست. لذا به نوعی مردم را گمراه می کردن. پس اولین تلبیس هست، تلبس الحق بالباطل، برای مردمی که اطلاعات مختصری از تورات داشتند و می دونستند در تورات بشارت برای پیغمبر خاتم و آخر الزمان آمده، برای اونها خلط مبحث می کردن. و کسانی که کاملا از مطالب تورات بیخبر بودن، برای اونها چی می کردن؟ کتمان می کردن. و تکتم الحق برای اونها هست. و انتم تعلمون، ای آخوندهای بنی اسرائیل، شما میدونی شما داری کتمان میکنید، شما میدونی واقعیت را به مردم خودتون، به مقتدیا و به عرض کنم که کسانی که پیروان شما هستند نمیگویید. امر پنجم، در این امر پنجم عرض کردم 8 امر هستند و 4 تا نهی. 4 تا نهی تمام شدن، 4 تا امر هم خواندیم. در این امر پنجم علاج مرضشون هست. ببینید اونها پیش مقلدهای خودشون چرا اعتراف نمی کردن؟ به خاطر اینکه اون مرجعیت را از دست ندهند. برای علاج این تکبر، این بزرگی، این غرور، این کدخدایی، الله می فرماید اقیم الصلاة. نماز، در نماز تواضع است، در نماز تذلل است، در نماز فروتنی است، نفس انسان میشکنه. پس نماز تکبر را از بین میبرد.
و دوم اونا میترسیدن که درآمدشون از دست میره. برای اینکه حب مال از دل بره خداوند فرمود و آتوا الزکات، زکات بدهید. زکات و مال را انسان وقتی که خرج بکنه در راه خدا، این مال بیارزش میشه. این مال دیگه، مال را انسان فدا داره میکنه برای خدا، برای دین خدا، برای دستور خدا. و این دستور ششم هست، و آتوا الزکات. دستور هفتم وارکعوا مع الراکعین، شما رکوع کنید با رکوع کنندگان. یک مریضی دیگری هم داشتند، حسد. حسدا من عند انفسهم، علتی که به رسول الله ایمان نیاوردند حسادت بود، رغابت عموزادگی بود. لذا وارکعوا مع الراکعین حسد را از بین میبره. اگر شما با مسلمانی حسد دارید، شما در کنارش بیا نماز بخوان، در یک صف پشت سر امام با هم رکوع کنید، کم کم الله حسادت را، این علاج حسد است. لذا این امر هفتم است که برای علاج این مریضی ها. پس اقیموا الصلاة بنویسید، علاج حب جاه یا حب مقام، و آتوا الزکات علاج حب مال، وارکعوا مع الراکعین علاج حسد. اذا الله می فرماید و اقیموا الصلاة، شما نماز را برپا بدارید، و آتوا الزکات، و شما زکات بدهید. امر ششم وارکعوا مع الراکعین، و شما رکوع کنید همراه با رکوع کنندگان. معنیش اینه که نماز را با جماعت بخوانید. ای صلوا مع الذین فی صلاتهم رکوع، گویا در نماز بنی اسرائیل رکوع نبود، بس با اینهای نماز بخوانید که در نمازشون رکوع هست. معالم التنزیل فرموده. و حال زجر و سرزنش برای این عالمان بدعمل و فاسد. شما مردم را دستور میدهید به نیکی، خودتون را فراموش میکنید. اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم. ای ملاهای یهود، ای آخوندهای یهود، آیا شما امر میکنید مردم را به نیکی، و تنسون انفسکم، و خودتون را فراموش میکنید؟ مردم را چطور به نیکی امر میکردن؟ به مردم میگفتن مردم به تورات عمل کنید. ان اليهود كانوا يأمرون غيرهم باتباع التورات، به تورات عمل کنید. ثم انهم خالفوا، خودشون مخالفت میکردن. اون چی که در تورات بر صدق محمد بود مخالفت میکردن. پس خدا میفرماید اتأمرون الناس بالبر، آیا مردم را امر میکنید به نیکی، به عمل کردن به تورات، و تنسون انفسکم، و خودتان را فراموش کردید، و انتم تتلون الکتاب، در حالی که شما کتاب میخوانید، شما کتاب تلاوت میکنید، تورات. اینجا مذمت یک عالم بی عمل است که خودش میخونی عمل نمیکنی. افلا تعقلون، آیا شما عقل ندارید؟ شما خرد ندارید؟ شما درک ندارید؟ لذا شما بفهمید حقیقت را و عمل کنید. واستعینوا بالصبر والصلاة، این امر هشتم است. این امر هشتم است. ببینید حب جاه و حب مال و حسد و اینها را کنار گذاشتن صبر میخواد، صبر کلان میخواد. الله میفرماید که به نماز متوسل شو، به صبر و تحمل متوسل شو، سینه‌ت را فراخ کن، تحمل کن، بالاخره نتیجه خوب میگیری. واستعینوا بالصبر والصلاة، کمک بگیرید با صبر و نماز. بعضی صبر گفتن روزه، چون روزه در اون هم صبر کردن است. اما صبر است، چون صبر خودش فرج مشکلات است.
و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. اما الله میفرماید این کار هر کس نیست. این امر هشتم که انسان از صبر و صلات کار بگیرد، این کار هر کس نیست. کار چه کسانی هست؟ کار انسانهای فروتن، نه انسانهای متکبر و مغرور مثل شما آخوندهای بنی اسرائیل. و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. همانا انها تلک الخصله، این خصلت، این فطرت، این عادت بسیار کبیر و سنگین است، مگر بر فروتنان، بر خاشعین، اونهایی که فروتنی میکنند. اینا کی هستند؟ الله عزوجل نسخه خشوع را هم بیان فرموده. نسخه خشوع چیه؟ میخوای خاشع بشی؟ میخوای فروتن بشی؟ الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، آنهایی که یقین دارند که ملاقات میکنند رب را. اگر میخوای فروتنی در تو بیاید، سعی کن که ایمانت را، اعتقادت را به قیامت محکم بکنی، یقینت را کامل بکن. هر چی که یقین را نسبت به قیامت بیشتر میکند، اون نسخه ها را به کار ببر. بیشتر آیات قرآن هستن، نه؟ آیات قرآن، دلایل قرآن را بخوانی، تدبر بکنی، یقینت کامل میشه. پس خاشعین کسانی هستند که یظنون به معنی یستیقنون. ابن جریر فرموده. قرطبی میگه والظن هنا فی قول الجمهور بمعنی الیقین. آنهایی که یقین دارن انهم ملاقو ربهم، ربشون را فردا ملاقات میکنند. ببین هر کسی این یقین را داشته باشد و همیشه این یقین را در دلش حاضر داشته باشد، استحضار داشته باشد، این انسان خود به خود بلا نسبت بادهایش چی میشه؟ خارج میشه. یعنی تکبرش دور میشه، فروتن میشه. و انهم الیه راجعون، و آنها فقط و فقط به سوی الله رجوع میکنه. یعنی این یقین را داشته باشیم که ما بازگشت ما به سوی الله هست. این یقین شما را فروتن میکنه. پس ای بنی اسرائیل، ای علماء بنی اسرائیل، صبر و صلات، این خصلت خیلی سنگینه مگر بر خاشعین. خاشعین کسانی که یقین درست به قیامت دارند. اما یهودی ها، مسیحیان یقین درست نداشتن. این نکته را فراموش کردم بگم، مراد از بنی اسرائیل هر دو گروه هست، هم یهود هم نصارا، تنها یهود نیست. یا بنی اسرائیل هر دو گروه، مسیحیان هم فرزندان بنی اسرائیل بودند. عیسی مگر نگفت و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم؟ بنی اسرائیل در زمان عیسی دو گروه تقسیم شد، یک گروه به عیسی ایمان آورد، یک گروه ایمان نیاورد. پس مراد از یا بنی اسرائیل هر دو گروه هست. پس ای مسیحیان، ای یهودیان، کسی میتونه که این خصلت را داشته باشه که به آخرت یقین داشته باشه، به آخرت ایمان درست داشته باشه. اما یهودی ها و مسیحیان اعتقاد درستی به آخرت نداشتن. اونا میگفتن که آخرت و جنتی هست فقط مال ماست. و قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى. یهودی میگفت مال ماست، مسیحی میگفت مال ماست. قرآن میگه تلک امانیهم، این تمناهای اونهاست، تخیلات بی اساسی اونهاست. پس اینها میتوانند که خاشع باشند، فروتن باشند. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، یقین دارن که ربشون را ملاقات میکنند و یقین دارن که انهم الیه راجعون، انها فقط به سوی خدا برمیگردن، جای دیگه نه. صدق الله مولانا العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم
أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا صحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا انك انت العليم الحكيم. ادامه بحث و موضوع گذشته روی سخن با بنی اسرائیل هست، قومی که در گذشته بیشتر انبیا و پیامبران الهی از همین قوم بودند. الله عزوجل نعمتهای خودش را، چه اون نعمتهایی که روحانی هستند و چه اون نعمتهایی که جسمانی هستند، اونها را یادآوری می فرماید و هدف از تذکیر نعمت و یادآوری نعمت این هست که اونها به سوی خدا بیایند و اونها اطاعت کنند. الانسان عبید الاحسان، انسان بنده احسان است. به کسی که احسان کنی، به کسی که نیکی بکنی، خدمتت میکنه، از تو اطاعت میکنه. لذا الله عزوجل نعمتهایی که در قرون گذشته و در سالهای گذشته هم بر موجودین هم بر پدران و اجداد اونها عنایت فرموده بود، اونها را یاد میکند. الله میفرماید ای بنی اسرائیل، یاد کنی نعمت من را، التي انعمت علیکم، اون نعمتی که من بر شما انعام کردم، نعمت روحانی و جسمانی. گرچه نعمتها به صورت فهرستوار می آیند، اما مزید بر این نعمتها، اضافه بر این نعمتها، و انی فضلتکم علی العالمین، من پروردگار شما را برتری دادم بر همه عالمیان، فضیلت دادم بر عالمیان. منظور از عالمیان، همه مفسرین نوشتند عالمی زمانهم، بر عالمیان زمان اونها، بر انسانهای زمان اونها. اون زمان در زمان خودشون بنی اسرائیل بهترین ها بودند چون دین الهی را داشتند، اما در این زمان الله عزوجل به این امت فرموده کنتم خیر امت بعد از بعثت رسول الله صلی الله علیه وسلم. لذا بعد از ذکر این نعمت ها به صورت اجمال، الله عزوجل ترهیب میده اونها را. واتقوا یوما لا تجزی، بترسید از آن روزی که لا تجزی نفس عن نفس شیئا، یعنی لا یغنی احد عن احد، هیچ نفسی به نفس دیگه فایده نمیده، دفع نمی کند هیچ نفسی از نفس دیگر چیزی را. ببینید اگر در دنیا یک انسانی گرفتار بشه، برای انسانی مصیبت پیش بیاد، چه به زندان، چه به مریضی، به مصیبت دیگری، چند صورت هستند که میشه اون انسان را کمک کرد. مثلا اگر گرفتار دادگاه بشه، گرفتار زندان بشه، گرفتار محکمه بشه، میشه که به جای او کسی دیگر خودش را ضامن قرار بده و او را نجات بده، او را بیرون کنه، یا اینکه کسی برای او سفارش بکنه آقا اینو شما ببخشید، شفیع و سفارش و پارتی خوبی داشته باشه. سومی صورت اینه که رشوهی به کسی که او را گرفته، کسی که حاکم هست، امیر هست، قاضی هست، به او رشوه پول بدند تا او را آزاد بکنه.
و یا اینکه از طریق دیگه او را یاری بکنند، او را نصرت بکنند، حزبی داره، گروهی داره، پارتی داره، به کمکش بشتابند و او را نجات بدهند. اینها صورتهایی هستند که در دنیا متصور هستند. الله عزوجل همه این صورتها را نفی می فرماید، همه این راهکارها را در اونجا نفی می فرماید، هیچ یک از اینها اونجا وجود ندارند. لذا الله می فرماید واتقوا یوما، بترسید از آن روزی که لا تجزی نفس عن نفس شیئا. نفی طریق اول نجات، دفع نمی کند، دور نمی کند هیچ نفسی از نفسی شیئا، چیزی را. هیچ کسی نمیتونه کسی دیگر را اونجا کمک بکند. ولا يقبل منها شفاعت، نفی طریق دوم، یعنی نجات با سفارش، با پارتی. الله می فرماید ولا يقبل منها شفاعت، و قبول نمیشه، پذیرفته نمیشه از اون نفس شفاعت، سفارش قهری، سفارشی که بیاید با وجاهت و قهر و زورش بیا سفارش بکنه، چنین چیزی وجود ندارد. ولا یؤخذ منها عدل، نفی طریق سوم هست که انسان پول بده، رشوه بده. الله می فرماید ولا یؤخذ منها عدل، و از آن نفس گرفته نمیشه، رشوه گرفته نمیشه. رشوه یا فدیه که قبول بشه هیچ کدوم از اینها نیست. ولا هم ینصرون، نفی طریق چارم، آنها یاری نمیشوند به نوع دیگر که در دنیا مروج هست، گروهی را یاری میکنند، مورد یاری و کمک به هیچ صورتی واقع نمیشوند. اونجا فقط و فقط الله انسان را میتونه نجات بده ولا غیر. لذا الله میفرماید از اون روز بترسید، از سختی های اون روز بترسید، برای اون روز آمادگی بکنید و ایمانتون را محفوظ نگه دارید ای بنی اسرائیل. حال این دستوری که اینجا خدای عزوجل دادند و هم نعمتها را یادآوری کردن ترغیب هست و هم ترهیب است، از عذاب ترسوندن. در آخر بحث دوباره اینها را الله تعالی تکرار میکنه. در وسط انعامات هستند، انعامات و همچنین ناسپاسی ها، ناشاکری ها. انعام اول و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب. یاد کنید زمانی که ما نجات دادیم شما را از آل فرعون، از فرعون و آل فرعون. چه کار میکرد؟ یسومونکم سوء العذاب، میچشاند شما را بدترین عذاب. اون بدترین عذاب چیه؟ تشریح سوء العذاب. یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم، بچه های شما را، پسر بچه های شما را ذبح میکرد و زنده نگه میداشت دختر بچه های شما را. بس اینجا هست که فرعون چرا این کار را با بنی اسرائیل میکرد؟ بسیاری از مفسران اقوال مختلفی نوشتند. بعضی نوشتند که چون در کتابهای دینی و مذهبی بود و به فرعون و درباریان فرعون این خبر رسیده بود که خدای عزوجل در ذریه ابراهیم، در اولاد ابراهیم و نسل ابراهیم هم انبیایی پیدا می کند و هم ملوک و پادشاهانی که اینها هم پیغمبر خواهند بود روی زمین، مردم را هدایت می کنند و پادشاهی هم به دست اینها خواهد بود. لذا فرعون میدونست که بنی اسرائیل اولاد ابراهیم هستند، از این جهت شروع می کرد به کشتن پسر بچه های اونها تا از این خطر محفوظ بمانند. می ترسید. صاحبان قدرت و صاحبان زور بیشتر می ترسند. این یک علت. بعضی گفتند که فرعون خوابی دید که از
که معنای اون خواب این بود که از بنی اسرائیل و از خانه های، چون معبران اینگونه تعبیر کردند، از خانه های بنی اسرائیل از محلات بنی اسرائیل آتشی آمد و تمام قصر فرعون را سوخت. وقتی که تعبیرش را پرسید به او گفتند که از بنی اسرائیل فرزندی متولد میشه که سلطنت تو و حکومت تو به دست او سرنگون میشه. لذا برای پیشگیری از این مصیبت و جلوگیری از این حادثه و اتفاق فرعون چیکار کرد؟ فرعون دستور داد که هرچی پسر بچه هستند در این سال متولد میشن اونها را بکشن و اتفاقا موسی علیه السلام در همون سال متولد شد. بعضی میگن بعضی کاهنان و بعضی ستاره شناسان و بعضی کسانی که اخبار غیب میدادن اونها به فرعون اطلاع دادن. به هر حال همه این اقوال هست. علامه ابن کثیر نوشته، تفسیر کبیر امام رازی نوشته عن ابن عباس انه وقع الى فرعون و طبقته، به فرعون و گروهش این خبر رسیده بود. ما کان الله وعد ابراهیم، خداوند وعده داده ابراهیم را ان یجعل فی ذریته انبیاء و ملوکا، در اولادش پیغمبران و پادشاهانی قرار بده. فخافوا علی ذلك، از این می ترسیدن. و اتفقوا کلمتهم علی، و با هم متفق کردن علی اعداد رجال معهم شفار، که آماده بکنن مردهایی را که با اونها چاقو باشد. یطوفون فی بنی اسرائیل، در بنی اسرائیل بگردن خانه هایشون. فلا یجدون مولودا ذکرا الا ذبحوه، هیچ پسر بچه‌ای نبینن مگر او را بکشند. خب این یک قول بود. قول دوم همون خواب فرعون. قول سوم همون سخن نجومی ها و کاهن ها که این ثبوتی ندارد. بنابراین فرعون این تدبیر را کرد. اما در آیات دیگر قرآن مجید، در سوره قصص و دیگر سوره ها میخوانیم که الله عزوجل چگونه قدرتش را نشان میده که فرعون نادان دنبال اون پسر بچه‌ای که میگرده، الله اون پسر بچه را میبره در خانه خود فرعون تربیتش میکنه، در خانه فرعون بزرگ میشه، با همون سرمایه فرعون او هزینه و مخارجش در واقع درست میشه. پس این در واقع الله نشان میده که این قدرت های پوشالی هیچی نیستند. قدرت حقیقی مال رب العالمین است. علی ای حال فرعون به این بهانه بچه ها را میکشت. یسومونکم سوء العذاب، بدترین عذاب شما میدادند. یذبحون ابناءکم، این تشریح سوء العذاب است. بچه های شما را میکشتند. و یستحیون نساءکم، دختر بچه های شما را نگه میداشتند. و فی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، در این چیز بلایی بود عظیم از جانب ربتان. بلاء عظیم من ربکم. بلا دو معنا دارد. بلا هم به معنای امتحان می آید، هم به معنای نعمت می آید. اما این به معنای چی هست؟ اگر و فی ذالکم اشارهش به چی باشد؟ فی ذالکم در این کشتن فرعون پسر بچه ها را و زنده نگه داشتن دختر بچه ها را، اگر به اون راجع بشه بلاء به معنی امتحان و آزمایش میشه. یعنی اینکه فرعون بچه های شما را میکشت بلاء امتحانی بود بزرگ از جانب رب شما. بلاء صفت بلاء عظیم هست. یا اینکه ما بلاء را به معنی انعام بکنیم، نعمت. و فی ذالکم اون وقت میشه در این نجات دادن، اذ نجیناکم، در این نجات دادن بلاء یعنی نعمتی بود از جانب رب. و بهتر همین صورت دوم است، تفسیر دوم است که ما مشار الیه فی ذالکم را نجات قرار بدیم و بلاء را به معنای نعمت قرار بدیم. چرا؟ چون که اینجا خدای عزوجل داره نعمت ها را ذکر می فرماید. بهتر است که این به معنی نعمت بشه.
الله می فرماید فی ذالکم، در این نجات دادن شما ای بنی اسرائیل، بلاء، یعنی نعمت بزرگی بود من ربکم، از جانب رب شما. خب ببین این انعام اول، خدا از چه مصیبتی شما را نجات داد. و اذ فرقنا بكم البحر، این انعام دوم هست. الله عزوجل اشاره به اون نجات میکنه و غرق فرعون و آل فرعون میکنه. بعد از اینکه موسی علیه السلام به این نتیجه رسید که فرعون قابل هدایت نیست، الله عزوجل هم دستور داد موسی را که شبانگاه بنی اسرائیل را بردار و برو به طرف کنعان، به طرف شام. اما اشتباهی مسیر را اشتباه رفت، به دریای قلزم رسید، جلویشون دریا. از طرفی فرعون هم رد پای اونها را آوردند. روز بعد فرعون به اونها رسیدند. بنی اسرائیل ناراحت شدند. موسی گفت که شما نگران نباشید، ان معی ربی سیهدین، رب من با من هست، مرا راهنمایی میکند. منتظر وحی الهی ماند. الله عزوجل به موسی علیه السلام دستور داد که عصایت را به دریا بزن، فاضرب بعصاک البحر فانفلق. اون دریا هم چی شد؟ شکافته شد. برای هر گروهی و هر دسته ای از بنی اسرائیل راهی باز شد. 12 دسته بودن، 12 تا راه باز شد. وقتی که اینها عبور کردن، موسی علیه السلام دلش میخواست دوباره بزنه تا این دریا جاری بشه، فرعون به ما دسترسی داشته نباشه. موسی و بنی اسرائیل به همین راضی بودن که نجات بیابند. اما رب العالمین به این راضی نبود. رب العالمین میخواست جلوی چشمان اونها بدترین و سختترین دشمن اونها که فرعون و فرعونیان باشند، آنهایی که سالهای سال اونها را شکنجه دادند، الله میخواست جلوی چشمان اونها اینها را نابود بکند. لذا الله تعالی فرمود موسی دست نگه دار، صبر کن تا اونها هم بیان. لذا موسی منتظر ماند. فرعون وقتی که رسید به لشکریانش گفت این دریا به دستور من ایستاده تا من رد بشم. لذا حماقت همینه. فرعون زد به دریا، گفت اسپا را بزنید تو دریا. همه لشکر وارد دریا شدند. دریای بزرگی بود. وقتی که همه وارد شدند، آمدند یک سرش به وسط دریا رسید و یک سرش اول دریا تازه رسیدند، زدن به دریا، هیچ کسی کنار دریا نماند. الان الله عزوجل به موسی دستور داد که بزن دریا را یک بار دیگه. یک بار دیگه موسی علیه السلام عصا را زد به دریا. دریا هموار شد، دریا برابر شد، جاری شد. وقتی که جاری شد، سبحان الله، اون حادثه ای که الله عزوجل اراده کرده بود و با بنی اسرائیل وعده کرده بود، اون حادثه و مصیبت بزرگ برای فرعون اتفاق افتاد. الله همه اونها را غرق کرد. این نعمت دوم که ببینید چه نعمتی، چه انعامی، چه احسانی من بر شما کردم. الله می فرماید و اذ فرقنا بكم البحر، زمانی که ما شکافتیم، بکم گفتم با به معنی لام است، لکم البحر، برای شما دریا را، یا با سببیه هست، به سبب شما ما شکافتیم و باز کردیم دریا را. فانجیناکم، ما شما را نجات دادیم، و اغرقنا آل فرعون، و ما غرق کردیم فرعون را با آل فرعون. و انتم تنظرون، و شما تماشا می کردید. چقدر زیباست که انسان ببیند بدترین دشمنش جلوی چشمش داره هلاک میشه. این باز یه نعمت دیگه هست که ببینی اونجا کناره دریا تماشا بکنی که دشمنت چطور نابود میشه، چقدر دلت خنک میشه. و انتم تنظرون. بالاخره الله عزوجل این نعمت دوم را که دشمن شما را غرق کرد و نابود کرد، این یادآوری فرمود. نعمت سوم، الله عزوجل
وعده فرموده بود با موسی که بعد از اینکه شما از شر فرعون نجات یافتید به شما کتاب میدم، آیین زندگی، قانونچه زندگی و شریعت که در دنیا بر اساس او شما زندگی بکنید، عمل بکنید. خب هم بنی اسرائیل هم موسی علیه السلام احساس کردند از این به بعد زندگی راحتی خواهند داشت، اون زندگی که در اون زندگی قانون باشد، دستور العمل باشد، چه بکنیم چه نکنیم. لذا برای این انتظار داشتند. الله تعالی به موسی علیه السلام فرمود که بیا کوه طور 30 شب تا 40 شب، که 30 شب بود اول، و وعدنا موسی 30 لیلة، 30 شب وعده کردیم، اما بعدا به خاطر یک عارضه 30 به 40 تبدیل شد. و اتممناها ب10، ما اون 30 را تکمیل کردیم با 10 تا دیگه شد 40 تا. خب 40 شب وعده شد. فرمود در این مدت موسی علیه السلام روزه می گرفت باید، و کتاب خدا و اون قانونچه که تورات باشد او را به موسی تحویل داد. اما این نعمت سوم است از یک طرف، اما از یک طرف کفران را ببین، ناسپاسی را ببین. اولین عهد شکنی، اولین ناسپاسی که اینها را خدا این همه لطف داره بهشون میکنه. از کشتن فرعون فرزندانشون را از اون نجات یافتند و بردگان فرعون بودند. بعدا فرعون را خدا جلوی چشمانشون هلاک کرد. الان سومین نعمت معنوی خدا بهشون کتاب میده که چطور زندگی بکنن. اینا شروع کردن گوساله پرستی را. گوساله پرستی، محبت گوساله پرستی در دلهایشون بود، معلوم میشه. و اشرب فی قلوبهم العجل، در دلهایشان محبت گوساله بود. این به خاطر چی بود؟ به خاطر کمال همنشینی بود. کمال همنشین در من اثر کرد. اینها وقتی که در مصر بودند با قبطی ها همسایه بودند، به همین خاطر هر که همسایگانی داره از ادیان دیگه خیلی باید مواظب باشه. اون مصری ها گوساله می پرستیدن، بخش بزرگشون اونا گوساله پرست بودن. این هم تو خونه های اونها رفت و آمد داشتن، آداب و رسوم اونها را می دیدن، حرکات اونها را می دیدن، عادی شده بود برای اینها. لذا به نوعی محبت گوساله در دل اینها هم جا گرفته بود از اونجا. پس این از به دلیل چی بود؟ همسایگی بود. اینجا که موسی علیه السلام وقتی که رفت و 30 تا به 40 تا تبدیل شد، دیر شد. اینجا اینا گفتن موسی چرا نیامد؟ هارون علیه السلام هر روز اینها را تذکر میداد، هر روز یادآوری میکرد نعمت خدا را، لطف خدا را. اما در میان اینها اهل نفاق هم بودند، منافقانی هم بودند. من جمله اونها سامری بود. سامری از همین حلی و زیورالاتی که با اینها بود اینها را تحویل گرفت و یک گوساله مجسمه گوساله درست کرد و یک تکنیک و تاکتیکی بکار برد که این گوساله ازش صدایی خارج می شد. لذا آمد به اینها گفت که موسی اونجا سرگردان، العیاذ بالله، خدا اونجا نیست، اونجایی که موسی رفته، خدا اینه که اینجا آمده. و همه چون محبت گوساله بود تو دلشون، همه شروع کردن به پرستش گوساله. حضرت هارون علیه السلام من کرد نکنید. خب خیلی ها نکردند، خیلی ها فریب نخوردند، اما بخش بزرگی گوساله را عبادت کردند. یعنی چقدر انسان عصبانی میشه قومی که اینقدر خدا بر اونها احسان داره و 2 تا پیغمبر مهربان خوب، راهنمای خوب الله برای اینها تعیین کرده. موسی چه موسایی، چه کمالاتی الله به موسی داده. اینها اینقدر ناسپاس، ناشاکر نشستن گوساله را عبادت میکنند. اون مرد خدا رفته که برای اینها آیین زندگی بیاره، قانون زندگی، کتاب زندگی بیاره. لذا الله یاد میکنه این نعمت سوم را و این ناسپاسی را. الله میفرماید و اذ واعدنا موسی 40 لیله، زمانی که ما وعده کردیم با موسی 40 شب.
وعده کردیم 40 شب. ثم اتخذتم العجل من بعده، سپس شما گرفتید گوساله را بعد از موسی. اتخذتم العجل مفعول دوم مقدر است، الها. گوساله را به چه عنوان گرفتید؟ به عنوان اله. و انتم ظالمون، شما با این کارتون ظالم بودید. ظالم یعنی مشرک، شرک کردید، گوساله پرستی کردید. خب باز هم نعمت دیگر، گوساله پرستی، غیر الله پرستی، باید خداوند ریشه اینها را میزد، همه را نابود میکرد، اما الله لطف کرد، همه را نابود نکرد. ثم عفونا عنکم، ما شما را معاف کردیم بعد از این. لعلکم تشکرون، حکمت، شاید شما شکرگزار بشید. ببینید عفو از چی هست؟ اینجا بنویسید عفو گناهشون نیست، عفو عن الاستیصال، یعنی خدا ریشهشون را بر نکند، ریشه کنشون نکرد. همونطور که فرعون و اینا گوساله پرست بودن، چطور خدا همه را نابود کرد، اینا را اونطور نابود نکرد، اما گناهشون را خدا نبخشید. گناه بعداً میآید که فرمود فقتلوا انفسکم، گناه در صورتی بخشیده میشه که اینایی که گناه را مرتکب شدن باید کشته بشند. توبهشون کشتن اونها بود، اونا کشته شدن، بعداً خدا معاف کرد. پس مراد یک وقتی فکر نکنید که این و اون با هم چی هستن. تعارضاً کسی از شما این سوال را بکنه که اینجا خدا میگه ما معافشون کردیم، بعداً اونجا دستور دا فقتلوا انفسکم، چه معافیتی هست؟ پس این عفو عن الاستیصال است، عفو عن المعصیت نیست. یعنی خدای تعالی شما را نابود نکرد، ریشه شما را نزد و خدای تعالی با مؤاخذه کوچولویی از این گناه شما در گذر فرمود. و اذ آتینا موسی الکتاب والفرقان لعلکم تهتدون، انعام چهارم، انعام چهارم دادن این کتاب. خب پس اون انعام سوم چی بود؟ اون در واقع عفو هست که شما گوساله پرستی کردید، اونجا بحث کتاب ضمناً آمد، موسی برای کتاب رفت، شما را معاف کرد. اما انعام چهارم، نعمت چهارم که ما به موسی کتاب را دادیم، یعنی فرقان. واو تفسیری هست، تمام کتاب های آسمانی فرقانند. فرقان یعنی جدا کننده حق و باطل. قرآن هم فرقان است، قرآن مجید هم فرقان است. پس ما دادیم به موسی علیه السلام کتاب را، یعنی بین حق و باطل این امتیاز میکرد، جدا میکرد حق و باطل را. لعلکم تهتدون، این حکمت ایتا هست، شاید شما هدایت بشید، شما به هر حال به سوی هدایت و به سوی صراط مستقیم بیایید. اما بعدا میآید که اینها در مقابل این نعمت چیکار کردن. و اذ قال موسی لقومه، این انعام پنجم است. الله تعالی ردیف فرموده انعامهای مختلف را. این انعام پنجم اینه که الله عزوجل با توبه از اونها درگذر فرمود. توبه، ببینید خدا بر امت ما و بر ملت اسلامی ما چه احسانی داره که کبائر به وسیله توبه نصوح معاف میشند. گناهان کبیره به وسیله توبه نصوح، که توبه نصوح را ما قبلا خواندیم، انسان رجوع صادقه، اول نادم بشه، بعدا رجوع صادقانه پیش خدا بکنه و بعد در آینده اون گناه را تکرار نکنه. اما در بنی اسرائیل اینطور نبود. شرط پذیرش توبه قتل بود، یعنی هر کسی که گناه کبیره کرده باید سرش زده بشه، بعد اون بخشیده میشه. مثل این که مثلا کسی قتلی کرده در این شریعت،
تنها راهش اینه که قصاص بشه، بعدا بخشیده میشه، الله قادر ببخشه. لذا اون زمان برای هر گناه کبیره توبهش قتل بود. لذا الله تعالی اینجا انعام پنجم را ذکر میفرماید که ما موسی دستور داد به خدا رجوع بکنید و شما را خدا میبخشد به شرطی که اونها مرتکب شدن کشته بشن. و اذ قال موسی لقومه یا قوم، زمانی که موسی به قومش گفت ای قوم انکم ظلمتم انفسکم. اولین چیزی که موسی به قوم میخواهد تزریق بکند احساس مرض. شما مریضید، قوم باور کنه که من مریضم. انکم ظلمتم انفسکم، پایینش بینیست یک احساس مرض. شما بر خود ظلم کردید. چرا؟ بیان مرض. دوم بیان مرض. باتخاذکم العجل، باتخاذکم العجل، با گرفتن شما گوساله را به عنوان اله. این بیان مرض است. شما مریضید، شما این شرک را انجام دادید. فتوبوا الی باریکم. سه، تجویز درمان مرض. پیشنهاد میده که درمان شما چطوره؟ درمان این مریضی توبه هست. فتوبوا الی باریکم. ببین شرط قبولیت توبه اونجا دو چیز بود. یک، از دل و با دل و زبان رجوع الی الله، یعنی قلبا هم پشیمان بشه و با زبان هم بگه خدایا اشتباه کردم. این یک شرط. دوم، فاقتلوا انفسکم، خودتون را بکشید. چطور خودش را بکشد؟ یعنی اونهایی که گوساله پرستی نکردند بکشند اونهایی را که گوساله پرستی کردند. ای یقتل الذین لم یعبدوا العجل الذین عبدوا، اونهایی که عبادت نکردند بکشند اونهایی را که عبادت کردند. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، این بهتر است نزد خالق شما که شما به این صورت توبه بکنید، نشون بدی واقعا پشیمانید. فتاب علیکم، این نتیجه هست، نتیجه توبه. فتاب علیکم. اصل انعام پنجم اینه که خداوند بعد از این گناه شما که از هر گناهی بدتر هست بر شما رجوع کرد. چرا؟ این علت انه هو التواب الرحیم، بدون شک اون ذات به کثرت توبه پذیر هست و مهربان است. یعنی هر کسی که توبه بکند الله مهربان توبه او را قبول می کند. چنانچه اینها توبه کردن خدا قبول کرد. خب بالاخره بعد از اینکه توبه صورت گرفت اونها کشته شدن، بقیه موندن دو کتاب تورات و نبی خدا. انعام ششم، ببینید بعد از اینکه موسی علیه السلام تورات را آورد پیش اونها گفتن موسی 40 روز اینجا نبودی، الان این کتاب را آوردید، دستورات عجیب و غریبی داره، خیلی سخت، مشکله، اصلا ما نمیدونیم این خدا فرستاده یا تو از جانب خودت آوردی، خودت این را نوشتی در این مدت و قانون وضع کردی برای ما درست کردی و آوردی. موسی علیه السلام وقتی که دید اینها باور ندارند گفت خب شما نمایندگانی تعیین بکنید که این نمایندگان شما بیایند و خودشون شخصا بشنوند، اونها بشنوند که شما چی؟ که اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم. این نمایندگان بشنوند که خداوند اعلام بفرماید که این کتاب کتاب من است. بالاخره اینها 70 نفر از نخبگان خودشون را تعیین کردند. 70 تا از نخبگان را تعیین کردند، بهترین ها را. اینها الان برگزیدگان بودند.
وقتی که این 70 نفر اونجا رفتند، الله عزوجل کلام فرمود. موسی هم همیشه میرفت خدا را نمیدید، کلام خدا را میشنید. اون کلامی که اونطوری که به شأن الله تعالی لایق و سزاوار بود، اون کلام را شنیدند که الله اعلام فرمود این کتاب از جانب من است، دستور من است، به این کتاب عمل کنید. این 70 نفر هم نخبگان همون قوم، اینا گفتن موسی معلوم نیست این صدا مالکیه، ما قبول نمی کنیم تا زمانی که علنی خدا را ببینیم، به صورت علنی خدا را مشاهده بکنیم. لذا موسی علیه السلام از این ناراحت شد، الله عزوجل ناراضی شد و یک لحظه بیشتر اونها را خدا فرصت نداد، مهلت نداد و الله عزوجل از آسمان صاعقه آورد، همه اینها را در جا کشت و همه اینها در یک لحظه جان دادند. بالاخره موسی علیه السلام نگران شد، گفت خدایا من با این قوم الان چی کار بکنم؟ سرداران اونها، نخبگان اونها، بهترین های اونها همین هستن که اینجا کشته شدند. من که برم اینها میگن تو بردی اینها را کشتی، از بین بردی. اون وقت من چه جوابی بدم؟ از الله عزوجل خواست، التماس کرد اینها دوباره زنده بشند. حال انعام ششم اینه که خدای تعالی اینها را دوباره چی کرد؟ زنده کرد. الله میفرماید ما شما را بعد از مرگ شما دوباره چی کردیم؟ زنده کردیم، دیگه با چشمان خودتون دیدید. لذا الله میفرماید و اذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك، زمانی که شما گفتید ای موسی ما هرگز به تو ایمان نمی آوریم، هرگز باورت نمی کنیم، حتی نر الله جهرتا، حتی که ما خدا را علنی رو به رو ببینیم. وقتی که این گستاخی و بیادبی را کردید، فاخذتکم الصاعقه، شما را اون صاعقه آسمانی گرفت و همه شما را در یک لحظه کشت و از بین برد. و انتم تنظرون، و شما نگاه می کردید آمدن اون عذاب را، چطور از آسمان آمد شما را از بین برد. اما بعدا هم ما بر شما لطف کردیم، این انعام ششم است. ثم بعثناکم من بعد موتکم، سپس ما شما را دوباره بلند کردیم بعد از مرگ شما. لعلکم تشکرون، اونجا هست لعلکم تهتدون، اینجا هست لعلکم تشکرون، شاید شما شاکر باشید. همه این امتحانات برای هدایت، برای شکر و سپاسگزاری هست، اما چنان قوم ناسپاسی است که نه شاکر میشه و نه بر هدایت میاد. بالاخره بعدا میخوانیم که اینها برگشتن چه گزارشی دادن. گفتن کتاب خدا است ولی دوست دارید عمل کنید، دوست دارید عمل نکنید، که الله عزوجل باز بر اونها غضب فرمود. و ظللنا علیکم الغمام، نعمت هفتم، انعام هفتم، اینها وقتی که در این صحرا بودن، صحرای سینا که میدان تیه به همین صحرای سینا میگویند، بسیار صحرای گسترده‌ای هست، بیابان بسیار وسیع هست، از دریای سرخ و بحر قلزم از اینجا که رد میشی شروع میشه تا بلاد شام که چندین کیلومتر تمام یک بیابان خشکی هست، بر خشکی هست. اینها وقتی که در این صحرای سینا قرار گرفتند و موسی علیه السلام از اونجا برای تحویل تورات رفتند، اینها به موسی گفته ای موسی ما تو این صحرا چی کار بکنیم؟ اینجا قطره آب نیست، اینجا نان نیست، گرسنه ایم، از گرسنگی ما میمیریم. موسی علیه السلام دعا کرد، خدا انعام فرمود، احسان فرمود.
اولا الله عزوجل برای اینها که در گرم اذیت نشوند، ببینید واقعا اینقدر گاهی انسان این آیات را میخواند به این نتیجه میرسه که اینقدر که خدا بر این قوم احسان کرده، بر این قوم لطف کرده که کارهای خارق العاده بر هیچ قومی نکرده، و باز اینقدر که این قوم ناسپاس و ناشاکر است. اینها از کنم که نعمتهای خدا را نادیده گرفتند، هیچ قومی هم نیست. چرا خداوند فرمود و ضربت علیهم الذلة والمسکنه و باءوا بغضب من الله؟ واقعا اینها در مقابل هر نعمت ناسپاس بودند. لذا الله عزوجل ابر آورد که شما سایه ندارید، خانه ندارید، درخت ندارید، باغ ندارید، این ابر سایه شما. ابر بالای سرشون سایه انداخت و یک نسیم بسیار ملایمی میوزید، بهترین هوا را داشتند در اون صحرای خشک سینا. بعد برای اینکه گرسنه بودند الله عزوجل من و سلوا را فرستاد. اونجا درختانی بود، هر صبح بلند می شدن، روی این درختها یک شیره‌ای هست که شیره‌ای بود که مثل حلوا بسیار مقوی، هر صبح بلند می شدن برای خودشون به اندازه یک روزشون جمع شده بود. و الله تعالی سلوا پرنده‌ای بود، پرنده بیابانی که تقریبا از نسل کبک هست، شبیه همین کبک، بعضی گفته همین کبک هست، یا اون نوع دومش که بلدرچین میگن یا سیسو به اصطلاح میگویند. این کبک ها و این سلوا به هر حال هر صبح بلند میشدن، میدن اطراف چادرهایشون، اطرافشون زیاد هست، اینا را راحت میگرفتند و برای خودشون کباب درست میکردن. از یک طرف خداوند اون شیره مقوی و حلوا را برایشون، و بعد آب خواستند از موسی علیه السلام. آب نداریم. الله عزوجل به موسی دستور دادن که به وسیله عصا که عصای معجزه بود بزن روی سنگ. روی سنگی از سنگها که الله تعیین کرده بود زد، 12 تا چشمه از اون سنگ چی شد؟ جاری شد. پس این نعمت، این همه لطف با کی شده؟ لذا الله اینها را یادآوری می‌فرماید در این آیات. الله می‌فرماید وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى. ما سایه کردیم بر شما ابر را در اون صحرای سینا، در اون میدان تی. و انزلنا علیکم المن والسلوى، و ما نازل کردیم از خزانه غیب بر شما من و سلوا را. و قلنا لهم، به آنان گفتیم کلوا من طیبات ما رزقناکم، بخورید از مالهای پاکیزه‌ای که به شما رزق دادیم، یعنی از همین بخورید. ولی اینها الله عزوجل ببین اجازه خوردن داد، نفرمود برای خودتون ذخیره کنید، برای خود نگه دارید. اما اینجا اینها ناسپاسی کردن، ذخیره هم کردن. الله اشاره می‌فرماید و ما ظلمونا، بر ما ظلم نکردند، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، اما آنان بر خود ظلم کردند. وقتی که خدا نعمتی میده، بالخصوص نعمت عمومی، بدترین چیز اینه که انسان برای خودش ذخیره بکنه، همه بخورند تا روزی که نعمت وجود داره همه استفاده بکنند. پس بر ما ظلم نکردند و اونها بر نفسهای خودشون ظلم کردند. خب این پس انعام هفتم بود که الله عزوجل من و سلوا را برای اونها نازل فرمود. و اذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. اینجا خدای عزوجل اشاره به یک واقعه دیگری داره که در اون واقعه چقدر احسان کرد بر اینها. داستانش بسیار
طولانی هست داستان بنی اسرائیل. به صورت مختصر عرض می کنم که اینها در همین صحرای سینا سرگردان شدند. به همین خاطر این میدان را میدان تیه و صحرای تیه هم میگویند. تیه به معنی سرگردانی، یتیهون فی الارض، سرگردان بودن در زمین. چرا؟ چون که موسی علیه السلام بعد از این مراحل که خدا این همه نعمت خورد و نوش و ابر و آب و همه چیز را بهشون داد و بعد از این که نعمت تورات را بهشون داد، الله عزوجل دستور داد اگر میخواهید که بری با عزت زندگی بکنید، قانون شما باشد، حکومت شما باشد، خودتون آقای بالا سرتون باشید، پس این قوم عمالقه، قوم جابر و ستمگری که آمده شهر شما را تصرف کرده، بیت المقدس را، پایتخت شما را، پایتخت شام هست، برید با اونها بجنگید، با اونها بجنگید، جهاد بکنید و الله وعده فرمود که من شما را نصرت میکنم. این قومی که این همه معجزات دیده، این همه آیات دیده، باید برای این آسان باشد جهاد. اما اینقدر از ستم قوم عمالقه و از قدرت اونها شنیده بودن که سخت مرعوب بودن. انسان زمانی مرعوب میشه، وحشت زده میشه، میترسه که ایمانش سست باشه. لذا موسی علیه السلام به اینها گفت ما میریم میجنگیم. گفتن نه، ما آماده نیستیم، ما هر کاری بگه میکنیم، جهاد نمیکنیم. کسی که ایمانش ضعیف باشه از جهاد میترسه. لذا موسی علیه السلام هر کاری کرد، اینها قبول نکردن. به این خاطر روی زمین سرگردان شدند. یتیهون فی الارض به این معنا هست، به اون معنایی که بعضی از اهل تفسیر و اهل ترجمه نوشتند، به اون معنا نیست که صبح حرکت میکردن. بعضی سرگردانی این را نوشتند، صبح حرکت میکردن، میرفتند، شب میخواستن به جای برسن، نگاه میکردن همون جای صبح هستند. اینطور نبود. سرگردانی به این معنی خیلی از اقوام الان که جهاد را، ما مسلمان ها هم جهاد را ترک کردن، سرگردانند، از خود حکومتی ندارند، از خود عزتی ندارند، تحت سیطره دیگران هستند، تحت استعمار دیگران هستند. یک کشور تحت استعمار انگلیسه، یک کشور تحت استعمار روسه، یک کشور تحت استعمار نمیدونم آمریکا هست. اینا همه یعنی از خود اختیاری نداریم. هرگاه این مسلمان ها میخوان کاری بکنن باید اربابانشون اجازه بدن. این سرگردانی هست، عزت نداشتن همینه. پس بنی اسرائیل را الله عزوجل فرمود اگر میخواهید که خودتون باشید و خودتون جهاد بکنید. جهاد نکردن، سرگردان بودند، قدرت به دست دیگران بود، اینها اینجا مونده بودند چه کار بکنند. لذا الله عزوجل اینها را سرگردان کرد تا 40 سال. در همین زمان سرگردانی بود، جهاد نکردند، وظیفه خودشون را عمل نکردند. هارون علیه السلام و موسی علیه السلام ناراحت شدند، رفتند یک بلندی، یک کوهی، اونجا خدا را عبادت میکردند. از این قوم قهر کردند، تا مدتی عبادت کردند و هارون علیه السلام همونجا وفات کرد. موسی علیه السلام همونجا هارون را دفن کرد و بعد موسی آمد پیش قوم و به قوم خبر داد که برادرم هارون وفات کرد. مدت موسی هم در میان اینها بود، موسی هم وفات کرد و موسی علیه السلام را اونجا دفن کردند. بعد این قوم همینطور سرگردان بود. بعد از موسی علیه السلام الله عزوجل پیغمبران دیگه فرستاد. حضرت یوشع را فرستاد، یوشع بن نون، تا اینکه بالاخره بعدا اینها در زمان حضرت یوشع دیده این همه سرگردانی، در زمان موسی اینها متذکر نشدن، این نسل هم مرد. این نیست که تا 40 سال اینا فقط راه می رفتن، نه، اینا یک جای چادر زده بودن، یک جای سکونت کردن. آخر حتی از خدای عزوجل در همین زمان موسی من و سلوار خدا هم از جلوشون گرفت که اونها ذخیره کردن و
خراب شدند، اونها بوسیدند، در واقع خراب شدند، متعفن شدند همون خوراکی ها. و بعد خدا اونها را از اونها گرفت، گفتن خب ما این همه خوردیم خسته شدیم، ما میخوایم که چیز متنوعی بخوریم، ما میخوایم سبزیجات بخوریم، ما میخوایم گندم باشد، نان باشد، نمیدونم سبزی باشد و پیاز و فلان باشد، تا اینکه الله عزوجل به اونها دستور داد که بروند، شهری بود به اون شهر برند، اونجا اطراف شهر برای خودشون کشاورزی بکنند، نوکر مردم بشن، برای مردم مزرعه مردم کار بکنند، اونجا برای خودشون چیزی بخورند. لذا بعضی گفته این شهر شهر اریحا بود، رفتن اونجا. پس این 40 سال به همین صورت گذشت، یعنی اینها همونجا سرگردان بودند و نه کاری، نه شغلی، نه درآمدی، نه پستی، نه مقامی، نه ریاستی، نه قانون زندگی، همینطور سرگردان، تا اینکه در زمان یوشع علیه السلام اینها جهاد کردند. یوشع دستور داد اینها جهاد کردند با عمالقه، همونطور که وعده خدا بود. خدا اونها را شکست داد، اونها زود عقب نشینی کردند و شکست خوردند، فرار کردند. بعدن الله عزوجل بیت المقدس را برای اینها فتح کرد. خدا دستور داد که وارد این قریه بشید، وارد این شهر بشید و هر جا که دوست دارید بمانید بخورید. اما وقتی که وارد شهر میشید و شهر بیت المقدس، با تعظیم، سجده کنان، با تواضع وارد بشید، چون اون شهر شهر مقدسی هست، شرایط خاصی داره، مثل شهر ما مکه مکرمه که مقدس است. شما اجازه ندارید با این عمامه بزرگ وارد بشید، با این کلاه وارد بشید، باید سرتون را لخت بکنید. با این لباس قشنگ که دوختید اجازه ندارید، باید 2 تا لباس کفنی بپوشید، پایتون لخت باشه، سرتون لخت باشه، ولو اینکه شما پادشاه و رئیس جمهور باشید، شاه باشی یا گدا باشی، باید مثل هم وارد بشه، لباستون مثل هم باشه، لبیک اللهم لبیک، لبیک گویان وارد بشید. ما چطور برای شهر مقدس خودمون قوانینی داریم، الله برای ما وضع کرده. پس برای اونها همینطور الله دستور داد که شما وارد شهر بشید با سجده متواضعانه و از خدا بخشش بخواهید. اما اونها هم سجده نکردند و با غرور و تکبر، یا بعضی میگن برعکس، رفتند و به صورت عرض کنم که عقب رفتند و به جای حتتون، حتتون معنیش هست مسئلتنا حتتون، یعنی خواسته ما بخشش است، اونا به جای حتتون حنتتون گفتند، گندم، به مسخره. لذا الله عزوجل این نعمت را یادآوری می فرماید و اون ناشاکری را، ناسپاسی را. الله می فرماید و اذ قلنا ادخلوا هذه القریه، وقتی که ما دستور دادیم که داخل بشید در این قریه، بله، انه بیت المقدس و هو اختیار قتاده و الربی و ابو مسلم الاصفهانی و غیرهما. و بعد والمراد بها على المشهور احد ابواب بیت المقدس و تدعى الان باب حطه، قاله ابن عباس. روح المانی گفته این شهر بیت المقدس است و این ورودی الان هم اسمش هست ورودی حطه. همون زمان الله دستور داد که الله می فرماید ادخلوا هذه القریه، این قریه را داخل بشید، فکلوا منها حیث شئتم، بخورید در این قریه هر جا که خواستید، رغدا با فراخی. وادخلوا الباب سجدا، و داخل بشید از در شهر، ورودی شهر، در حالت سجده. و قولوا حطة، این شکر بدنی هست، سجده تواضع، و شکر زبانی. و قولوا حطة، و به زبان هم بگوید حطة، ای مسئلتنا حطة، خدای بخشش. اگر شما با این شرایط وارد شدید، این همه سال که شما کوتاهی و گناه کردید،
میبخشیم. نغفر لکم خطایاکم، ما میبخشیم برای شما گناهان شما را، خطاهای شما را، و نه تنها گناهان شما را میبخشیم، و سنزید المحسنین، ان قریب می افزاییم در محسنین، در احسان اونها، در نیکی های اونها. یعنی اونها نیکی میکنن، ما به اونها بیشتر پاداش میدیم. اما عناد بنی اسرائیل ببین، خدای رحمان که این همه مهربانی کرده، همین یک کلمه و همین یک حالت که با تواضع وارد بشند و این کلمه مغفرت را بطلبند چقدر کار داره. قومی را که تمرد بر او غالب بشه نمیشه کاری کرد. الله میفرماید فبدل الذین ظلموا، تبدیل کردن کسانی که ظلم کردن، قولا غیر الذی قیل لهم، این را به قولی و به سخنی غیر از آن چی که گفته شده بود. قرآن نگفته چی گفتن. بعضی مفسرین میگن به جای حتتون حنتتون گفتن. حنتتون فی شعرتن، یعنی گندم تو پوستش هست، گندم تو عرض کنم که خوشهش هست. مسخره. لذا حنتتون فی شعرتن گفتن غیر الذی قیل لهم، غیر از اون سخنی که به اونها گفتیم. الله اینجا ناراضی شد، بر اونها غضب کرد. فانزلنا، این سبب تبدیل است. فانزلنا علی الذین ظلموا، ما نازل کردیم بر آنانی که ظلم کرده بودند، ظلم کردند. همینها ظلم کردن، کلمه را عوض کردن. نازل کردیم رجزن، عذاب بزرگی. رجز به معنی عذاب است، اما اینجا بعضی تفسیر کردن طاعون. وبایی را، طاعونی را فرستادیم. علامه بیضاوی نوشته رجز را به معنی طاعون. طاعونی آمد که 70,000 نفرشون مردند به خاطر این ناسپاسی که نسبت به خدا اونها کردند. ما بر اونها طاعون فرستادیم من السماء، از آسمان، بما کانوا یفسقون، یعنی به سبب فسقهم المستمر. ابو سعود نوشته به سبب این فسق همیشگی، به سبب اینکه همیشه اینها فاسق بودند و پیشه اینها، کار اینها فسق و فجور بود، این سبب عذاب است. خب پس ببینید این نعمت دیگر و کفران نعمت دیگر، چقدر این قوم ناسپاس است. و اذ استسقى موسی لقومه فقل نضرب بعصاک الحجر، این انعام ششم است که داستانش را عرض کردم. در همون صحرای سینا وقتی که آب خواستن، موسی علیه السلام دستور یافت که با عصا بزند سنگ را. سنگ 12 تا چشمه جاری کرد. الله وقتی که بخواهد کسی بگه از سنگ چطور چشمه جاری شد، ببینید الله عزوجل این امروزه چطور از یک سنگ چشمه جاری کرد که تمام دنیا میبینند. زیر پای اسماعیل زمزمی درست شد که زمزم این چشمه است از سنگی که به طرف حجر الاسود است، از اون سمت داره میاد. تمام دنیا از این آب داره استفاده میکنه، این آب تمام نمیشه. الان به وسیله ماشین ها و به وسیله مکش های بسیار قوی حکومت سعودی داره این آب را جمع میکنه، ذخیره میکنه، بسته بندی میکنه، ولی این آب یک قطره بگو کم میشه. اون در چه وادی لم یزرعی. الله وقتی میخواد قدرت نشون بده این گونه نشون میده. لذا الله میفرماید و اذ استسقى موسی لقومه فقل نضرب بعصاک الحجر، انعام هشتم. زمانی که طلب آب کرد موسی برای قومش، ما به اونها گفت اجابت الهیه. ما گفتیم اضرب، ای موسی بزن به وسیله عصایت سنگ را. فانفجرت منه 12 عینا، الله می فرماید جاری شد از آن 12 تا چشمه. 12 تا چشمه جاری شد از این سنگ. قد علم كل اناس مشربهم، میدانست هر گروهی مشربهم،
مشرب به اصطلاح آبسر، محل برداشت آب یا محل شرب آب. تقسیم کرد موسی، این چشمه مال فلان گروه، این چشمه مال فلان قبیله، چون پسران 12 تا فرزندان یعقوب بودند اینها. بله، کلوا واشربوا من رزق الله. الله به اونها دستور داد کلو، ای قلنا، ما گفتیم بخورید، واشربوا بنوشید، من رزق الله، از رزق خدا. الله دوست داره بندگانش نعمتش را استفاده بکنند، ولی به شرطی که گناه نکنند. از دنیا، از نعمتهای دنیا، از مال مباح دنیا، هر چی که استفاده میکنید بکنید، مباحتون باد، ولی ربتون را ناراضی نکنید. الله فرمود ولا تعثوا فی الارض مفسدین، و نگردید در زمین فساد کنان. تعثو خودش با فساد گشتن است، مفسدین حال مؤکده او است. یعنی با فساد نگردید، در حالی که شما مفسد باشید شما نگردید با فساد، بلکه مصلح باشید، صالح باشید و بخورید و بنوشید. خوردن و نوشیدن عیب نیست، استفاده از نعمت عیب نیست. خب، نعمت دیگر الله عزوجل می فرماید اینها وقتی که ما به اونها یک نوع نعمت داده بودیم که اونها را هم گرفتیم، گفتن ای موسی یک نوع طعام برای ما تکراریه، همیش کباب بلدرچین بخور، همیش حلوای عرض کنم که خدایی بخور و اون شیره یک بسیار لذیذ بخور، پس این برای ما تکراریه. ما چه میخواهیم؟ ما میخواهیم که از این محصولات زمین، مثل گندمش، مثل عدسش، مثل پیازش، مثل اینهایی که عرض کنم مردم از زمین میکارند و برداشت میکنند، از اون ما میخواهیم. لذا و اذ قلتم، زمانی که شما گفتید یا موسی، ای موسی لن نصبر على طعام واحد، ما هرگز صبر نمی کنیم بر طعام واحد، یک نوع طعام. پس از تو چه می خواهیم؟ فادع لنا ربک، بخواه برای ما از ربت، یخرج لنا، این مضمون دعاست، که برای ما بیرون کند، مما تنبت الارض، از آن چیزی که می رویاند زمین، من بقلها، از سبزیجاتش، و قثائها، قثا میگویند خیار چنبر را، و فومها، و از گندمش، و عدسها، عدسش، و بصلها، پیازش. خدای عزوجل این قوم ناسپاسی هست. در زبان بلوچی مثل معروف هست، میگویند که اون کسی که با کاه زندگی میکنه شایستهش همون کاه هست، پوگ کاه را میگن به اصطلاح. میگه برای کسی که به هر حال همیشه با کاه هست و با گرد و خاک هست، لایق او و شایسته او همون کاه هست، دیگه از کاه بیشتر چیزی نباید بهش بدیم. اینها دیگه واقعا ارزشش خودشون را اینقدر پایین آوردند که خدای عزوجل به اونها غذای بهشتی میده، اینها پیاز میخواند، اینها از کنم عدس میخواند. الله عزوجل میفرماید موسی اونها را تذکر داد، قال تذکر موسوی، و این استفهام برای اظهار تعجب هست، استفهام تعجب. قال اتستبدلون، آیا شما تبدیل میکنید، الذی هو ادنا، اون چیزی که ادناست، بی ارزش است، بالذی هو خیر، در مقابل اون چیزی که بهتر است برای شما. پرنده، اونم پرنده بیابانی، اونم چه غذای لذیذ، اون را تبدیل میکنید به یه چیز بی ارزش. اشکال نداره، خدا اجابت کرد. خدا گفت اهبطوا مصرم، پایین برید، از این جا برید پایین تر یک شهری، فان لکم ما سألتم، برای شماست اون چیزی که میخواهید. اونجا لازم نیست که من موسی دعا بکنم، اونجا برید کار بکنید، من غیر دعای احد، بغیر از اینکه کسی دعا بکند. ولا یلیق الی ان ادعو، برای من هم لایق نیست، مناسب نیست برای شما دعا بکنم، برید خودتون کار بکنید.
لذا ببینید اینقدر ناشاکری الله عزوجل میفرماید اینها رفتن به اون شهر و این قوم با توجه به این همه ناشاکری، الان حداقل 10 تا نعمت شما خواندید، 8 تا جداگانه بود، 2 تا در 2 زمان دیگر. الله میفرماید و ضربت علیهم الذلة والمسکنه، برای اینها زده شد یعنی ثبت شد بر اینها ذلت و مسکنه. ذلت این نتیجه اول دنیوی هست، ذلت و مسکنه خاری، یعنی پستی و خاری برای اینها نوشته شد. این در دنیاست، هر وقت اینها پست، اینا خار، اینا ذلیل، اینا از خودشون استقلالی ندارن. امروز هم بعضی میگویند که به عنوان یک قدرت است، یک جرثومه هست اسرائیل و صهیونیست، اما اینها ذلیلند، اینها بدون تکیه بر این قدرت های مسیحی و قدرت های از کنم که اروپایی و آمریکایی، اینها هیچ استقلالی نداره، اینها را آب میبرد. لذا الله میفرماید که برای اینها ذلت و خاری نوشته شد در این دنیا و در اون دنیا چه خبره؟ و باءوا بغضب من الله، و اینها رجوع کردن به خشم و غضبی از جانب خدا. به غضب من الله، به همین خاطر به اینها را چی میگوییم؟ مغضوب علیهم. پس غیر المغضوب علیهم اینها هستند، مغضوب علیهم اینها هستند که ما از خدا میخوایم خدایا ما مثل مغضوب علیهم نباشید. هر نماز ما دعا میکنیم، روزی چند بار دعا میکنیم خدا مثل اینها ما نباشیم. خب حال سوال اینجا هست که چرا ازل اینها اینقدر خراب شد؟ چرا آینده اینها اینقدر تیره و تار شد، اینقدر سیاه شد؟ مگر اینها بهترین نبودند؟ اینها را خدا بر همه عالمیان فضیلت نداده بود؟ خدا اینها را برتر قرار نداده بود؟ نفرمود و انی فضلتکم علی العالمین؟ مگر در همین قوم 4000 پیغمبر مبعوث نشد؟ بین سیدنا موسی و عیسی فقط 4000 پیغمبر فرستاده نشد؟ مگر همه اینها انبیا زاده نبودند، پیغمبر زاده نبودند؟ بودند. اما از اینجا معلوم میشه، خوب توجه بفرمایید، برای همه ما انسان ها درس عبرته که خدای عزوجل به حسب و نسب نگاه نمی کند، به نسبت که با پیغمبر نسبت داشته باشی. یکی از کنم فریب خوردگی بسیاری از مسلمانان این هست که یه نسب خوبی دارن، بعضی ها مثلا نسبتی با رسول الله دارند به همین خوشند، بعضی مثلا در سلسله نسب اونها یکی از صالحان است، از اولیاء هست، به این خوشند. الله عزوجل به نسب انسان نگاه نمی کند، الله عزوجل به عمل نگاه می کند، به عقیده و عمل نگاه می کند. هر کسی باشی، سیاه باشی، سفید باشی، از سادات و قریش باشی یا از اون اقوام عقب مانده دنیا باشی، اصل باید تقوا داشته باشی، خدا ترس باشی. اینها که بهترین ها بودند، پیغمبر زادگان بودند، اینها را الله عزوجل بدترین انسان ها قرار داد. در این دنیا ذلت و خاری برایشون نوشته شد، مغضوب علیهم در آخرت هم هستن. خب پس معلوم میشه که آقازادگی انسان را نجات نمیده، آخوندزادگی و پیرزادگی انسان را نجات نمیده. انسان را رابطه با الله، رابطه خوب و حسنه با الله انسان را نجات میده. لذا الله عزوجل اینقدر اینها را بدبخت کرد. چرا؟ به خاطر عمل کرد سویشان. اینا خودشون فریب خوردن. چی گفتن؟ نحن ابناء الله و احباؤه، ما فرزندان خداییم. فرزندان خدا به چه معنی؟ یعنی محبوبان خدا. ببین هر کسی را دوست داشته باشه میگه پسرم. یک آدم بزرگوار یک نوجوانی را خیلی دوست داره، اخلاقش، اونو میگه تو پسر من هستی.
اینا معتقد بودند که انبیا که دوستان خدا هستند فرزندان خدا هستند، یعنی از نظر محبوبیت ما هم فرزند خدا هستیم چون ما هم از همون نسل هستیم، لذا ما محبوب خداییم. ابناء الله تفسیرش هست و احباؤه، ما محبوب خداییم. چرا محبوب خدا؟ چون ما پیغمبر زاده ایم. الله میفرماید پیغمبر زاده بودید ولی عملتون را نگاه بکنید. عمل اینها چی بود؟ هر پیغمبری می آمد اینها کفران می کردند، پیغمبران را اینها شهید کردند. اینا به گمان خودشون عیسی را شهید کردند، یحیی را شهید کردند، زکریا را شهید کردند، بسیاری پیغمبران دیگر که اسامیشون در کتابای تفسیر نوشته، یلمیحا و تملیحا و امثالهم، که چه اندازه از کنم سند دارد، چون از خود کتابهایشون نقل شده، لا نصدق ولا نکذب، اونها را شهید کردند. لذا الله می فرماید ذالک بانهم كانوا یکفرون بآیات الله، این به سبب این است که اینها، ببینید باءوا بغضب من الله چند دلیل داره. دلیل اول به سبب این که آنها کفر کردن نسبت به آیات الهی، و دلیل دوم و یقتلون النبیین بغیر الحق، نبیین را به ناحق کشتند. کشتن پیغمبر برای اینها کار آسانی بود، پیغمبران را شهید کردند، خیلی از پیغمبران را. چرا؟ علت العله چی هست؟ ببینید هر گناه بزرگی و جنایت بزرگی اگر شما دیدید که یک جای یک کسی انجام میده، بدونید که پیش زمینه اون گناه کوچکتری هست. این گناه کوچکتر باز پیش زمینه کوچکتری دارد. همیشه گناه کوچک که انسان تحویل نگیرد که این گناه هست، جرأت بکند، منجر میشه، باعث میشه گناه بزرگ رو انجام بده. اون گناه بزرگ باز باعث میشه که بزرگتری مثل کفر و شرک و قتل نفس انجام بده. پس ذالک بما عصوا، این علت العله هست. این چی هست؟ بنویسه علت العله. ذالک بانهم كانوا یکفرون، بنویسه علت. كانوا یکفرون دلیل اول، و یقتلون النبیین دلیل دوم. ببینید چرا اینها مورد غضب خدا واقع شدن. علت این که دو دلیل، كانوا یکفرون بآیات الله و یقتلون النبیین. خب حال چرا کفر کردند؟ چرا قتل کردند؟ به خاطر اینکه ذالک بما عصوا، قبلا گناهان دیگری انجام میدادند، عصیان، تجاوز. عصوا و كانوا یعتدون، اول عصیان، نافرمانی خدا، و كانوا یعتدون، و بودند اینها همیشه متجاوز بودند، هر جا تجاوز، از حد خودشون میگذشتند. پس ببینید اولین علت عصیان و تجاوز است. این عصیان یا عصیان و تجاوز سبب شد که اینها کفر بکنند، انبیا را شهید بکنند. اون سبب شد که باءوا بغضب من الله، در این دنیا و در اون دنیا همیشه مورد خشم و غضب و لعن و نفرین الله واقع بشن. این مطلب را که عرض کردم مفسرین بسیار جالب نوشتن. تفسیر ابو السعود، علامه ابو السعود رحمه الله نوشته ای جرهم العصیان و التمادی فی العدوان الى ما ذکر من الكفر و قتل الانبیاء. یعنی ابتدا همین که گناه میکردن، عصیان میکردن، و تمادی فی العدوان، یعنی تجاوزی که میکردند همیشه ادامه میدادند، همیشه این کارها را میکردند. این باعث شد، این منجر شد الی ما ذکر فی الکفر و قتل الانبیاء، که آخر کفر کردند و قتل انبیاء کردند. چرا؟ فإن صغار الذنوب اذا دوم علیها عدت الی کبارها. خوب توجه بفرمایید، نکته بسیار مهمی هست، برای ما جای عبرت است. گناهان کوچک وقتی که بر اونها مداومت بشه، انسان پروا نکنه، لا پروا باشد و همیشه انجام بده، اینها باعث میشه به کبار. لذا یک کسی اگر همیشه ظلم میکنه،
تو گوش این میزنه قلدره، تو گوش اون میزنه، این انسان فردا جرأت میکنه خون به ناحق بریزه، خون ناحقی هم بریزه. این که کوچکتر از نسبت به او، این منجر به اون میشه. وقتی که خون بزرگتری بریزه، بعد این جنایت بزرگتری هم انجام میده. بنابراین انسان باید پروا داشته باشه، از گناه بترسه. فإن صغار الذنوب اذا دوم علیها عدت الى کبارها. برعکس هم همینطوره. علامه ابوالسعود میفرماید اگر کسی توفیق یک طاعت کوچولویی دارد، عبادت کوچکی دارد، مثلا روزانه 100 بار اورادی میخواند، یک بخشی از قرآن تلاوت میکنه، 2 رکعتی توفیقش پیدا میکنه، آخر شب نمازی میخونه، این را کم نشمارد. مثلا وقتی میخوابی همیشه توفیق داری، وضو میگیری 2 رکعت میخوانی میخوابی، اینو کم ندون. نگو این 2 رکعت مرا به کجا میرسونه. نه، همونطور که گناه کوچک باعث میشه به گناهان بزرگ، همچنین طاعت کوچک که از نظر شما کوچک است، این راه را باز میکنه برای توفیقات بزرگ، راه را باز میکنه برای توفیقات بزرگ. فإن کما ان مداومت صغار الطاعات، فقط مداومت مهم است. کاری میخوای بکنی همیشه بکن، 1 روز و 2 روز دمدمی نباش. کما ان مداومت صغار الطاعات، مداومت بر طاعات کوچلو، مؤدیتا الى تحری کبارها، این باعث میشه که به کبار شما چی بکنید؟ دسترسی بیابید و توفیق داشته باشید. پس این قانون هم در گناه هست، هم در طاعت و بندگی و توفیق. الله می فرماید ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآیات الله، این به سبب این بود که آنها کفر می کردن نسبت به آیات الهی، و یقتلون النبیین بغیر الحق، و انبیا را به ناحق می کشتند. ذلك بما عصوا و كانوا یعتدون، این به سبب این بود که آنها عصیان و نافرمانی می کردن و در هر مسئله تجاوز می کردن و مداومت بر کارهای بر تعدی داشتن، بر تجاوز داشتن. خب، ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى، الله عز وجل بسیاری از انعامات را بر یهود ذکر کرد و بعد از اون فرمود یهود به دلیل اینکه چه کار کرد؟ به دلیل این ناسپاسی هایش برای همیشه مورد غضب قرار گرفت. اما راه بازگشت هست. راه بازگشت چیه؟ هر کسی باشی، چه مسلمان باشی، چه یهودی باشی، چه نصرانی باشی، چه اون صابی باشی، صابی اونهایی که خودشون را به ملت ابراهیمی نسبت میدادند، بعضی میگن صابی اونه که به زبور ایمان داشتن. خلاصه هر کسی باشی، این اسمت مهم نیست. بگی من یهودیم، من مسیحیم، من مسلمم. اصل عملت مهم است، ایمان به خدا و روز آخرت. بعضی از اینجا برداشت اشتباه گرفتن. یه مسئله امروز در دنیا مطرح است، وحدت ادیان. وحدت ادیان معنیش اینه که همه این ادیان الهی و آسمانی بر حقن، چه مسلمانیه، چه مسیحیه، چه یهودیه، چه زرتشتیه، هر کسی عمل بکنه با دیگری کار داشته نباشه. نه خیر. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود سوگند به خدا که اینها رستگار نمیشن تا زمانی که ایمان نیاورن به من و به اون کتابی که من نیاوردم. لذا این به معنی وحدت ادیان نیست. آمن بالله، ایمان به خدا یعنی ایمان به رسول خدا، ایمان به این قرآن، به کتاب خدا، به روز آخرت، به همون صورتی که قرآن گفته. لذا الله می فرماید ان الذين آمنوا، همانا کسانی که ایمان آوردند، این لقب امت محمد است صلی الله علیه وسلم. والذین هادوا،
و آنهایی که یهودی شدن لقب امت موسی است، و النصارى و آنهایی که نصرانی شدن لقب امت عیسی، و الصابئین و آنهایی که صابی شدن لقب امت ابراهیم. من آمن بالله والیوم الاخر، این خبرش هست. هر کسی که از اینها ایمان بیاورد به الله، به ذات الله و صفات الله و رسول الله، توحید رسالت، والیوم الاخر و به روز معاد، به روز آخرت ایمان بیاورد و بر اساس اون ایمان عمل کند و عمل صالحا و عمل صالح انجام بده، فلهم اجرهم عند ربهم، الله می فرماید برای آنان هست اجرشان نزد ربشان، نزد پروردگارشان، اجر و پاداششون را نزد پروردگار دریافت می کنند. ولا خوف علیهم، دفع مضرت، هیچ خوف و خطری نیست، تهدیدی نیست بر اونها، ولا هم یحزنون، و اونها درباره آینده هم غمگین نیستند، هیچ غمی و اندوهی برای آینده خودشون هم ندارند، به شرطی که ایمان به خدا و روز آخرت بیاورند. خب اینجا پس نوعی فتح باب امیدی بود برای کسانی که مورد خشم و غضب الهی شدن که باز هم میتونند بیایند وارد چی بشن؟ مسیر ایمان، ایمان به الله، به توحید، ایمان به رسول الله و ایمان به یوم آخر. و اذ اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور، از اینجا نوع ثانی بحث با یهود آغاز میشه. از این به بعد بیشتر ذکر فسادات اونهاست، ذکر خباست های اونهاست. نعمت ها ذکر شد، الان ناسپاسی ها، ناشاکری ها، کفران نعمت، خباست ها گرچه در لابلای اونها هم ذکر بود، اما اینجا مقصود به ذات همون خباست ها هستن که ذکر میشند. ببینید اون 70 نفر بعد از این که برگشتند، دقت داشته باشید این بحث مهمی هست، اون 70 نفر بعد از این که برگشتند، اونجا خداوند با صاعقه اونها رو کشت، به برکت دعای موسی دوباره زنده کرد، برگشتند. اینجا آمدند به قوم گفتند بله چنین حادثه‌ای برای ما رخ داد، اتفاقی افتاد، ما شنیدیم که پروردگار گفت این کتاب من است. اما طبق گفته بعضی از مفسرین از خود اضافه کردن که خدا گفته هر کسی میخواد عمل کنه، هر کسی نخواست اجباری نیست. بعد از اینکه اینو گفت، اونها گفتن که برای ما عمل مشکله، این همه احکام، این همه دستورات ما همه را انجام بدیم، موسی از توان ما خارج. وقتی که اینو گفتند الله عزوجل ناراضی شد و کوه طور را الله تعالی بلند کرد، از جاهش بلند کرد و آورد بالای سرشون قرار داد. بعضی میگن این کنایه هست از چی؟ از مسئولیت، از تکلیف شرعی، و غلطه. آیات قرآن تا زمانی که به معنای حقیقی میشه عمل کرد، به طرف معنای مجازی و معنای کنایی نمیریم. خب چطور ممکنه کوه را بلند بکنه؟ از قدرت الله، هیچ چیز بعید نیست. اللهی که برای همین قوم بالای سرشون ابر را میاره سایه میکنه، برای همین قوم الله عزوجل از یک سنگ 12 تا چشمه جاری میکنه، برای همین قوم من و سلوا را به اون صورت معجزانه الله برایشون میاره، فراهم میکنه و فراوان میکنه. برای همین قوم از یک دریای بزرگ 12 تا راه هموار خدا فراهم میکنه. خب وقتی که همین قوم ناسپاسی بکنه، کوه طور را هم بالای سرشون قرار میده. پس همه اینها آیات هستند. بنابراین اینها وقتی که گفتم ما عمل نمی کنیم، الله کوه طور را آورد که الان این کوه را به سر شما میزنیم. همه افتادن به سجده و گفتن غلط کردیم، ما عمل میکنیم، توبه میکنیم. و به قول مفسرین با گوشه چشم نگاه میکردند و به سجده
افتاده بودند. بالاخره خدای عزوجل دور کرد کورها. و اذ اخذنا میثاقکم، این خباست اول، ما گرفتیم پیمان شما را، و رفعنا فوقکم الطور، بلند کردیم بالای شما کوه طور را به خاطر خباست، به خاطر که گفتی به تورات عمل نمی کنیم. و باز خدا تشریح میثاق، خدا چه پیمانی از اونها گرفت؟ خذوا ما آتیناکم، بگیرید اون چی که ما به شما دادیم. یعنی عمل کردن به تورات این میثاق است. به قوت، با قوت، با قدرت، ای به تعلیم و تعلم. واذکروا ما فیه، و یاد کنید اون احکامی در این تورات است. لعلکم تتقون، حکمت ذکرت، شاید شما متقی بشید یا شاید تتقون دور بشید از عذاب خدا. یعنی به این تورات عمل کنید، به دستورات این کتاب عمل کنید تا از عذاب خدا، ای تتقون عقاب الله، از عذاب خدا فاصله بگیرید. اما مرض دیگر، باز هم شما عمل نکردید، ثم تولیتم من بعد ذلك، باز هم شما پشت دادید بعد از این. به بنی اسرائیل الله می فرماید، و الله می فرماید فلولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل خدا بر شما نبود و رحمت خدا نبود. فضل خدا چیه؟ بازم خدا عذابشون نداد، عمل نکردند. فضل خدا بالامهال و التأخیر، این که خدا شما را مهلت داد و زود عذاب نداد. اگر اون فضل و رحمت نبود لکنتم من الخاسرین، شما از زیانکاران می شدید فی الدنیا و الاخره. ولی خدا شما را عذاب نداد، فضل فرمود بر شما، احسان فرمود. اینجا من یه سوالی را میخوام مطرح بکنم و عرض بکنم که اون سوال در اذهان می آید گاهی خواهی نخواهی. اون اینه که ما داریم لا اکراه فی الدین، در دین هیچ اجباری نیست. خدای عزوجل وقتی گفته اجباری نیست، این اجبار است. خدا کوه طور را بر بالای سرشون قرار داد، یلا عمل بکنید. اجبار همینه. جوابش اینه که ببینید لا اکراه فی الدین مفهومش این نیست که اجبار در دین نیست یعنی عمل کردن بدین، نه. این لا اکراه فی الدین ای فی دخول الدین. هیچ کسی را اجبار نمی کنیم که حتما داخل بشید تو این دین، حتما داخل بشه در این آیین، حتما داخل بشه در اسلام، نه، اجبارش نمی کنیم. اما اگر خودش با رضایت خودش داخل شد، آمد گفت من قبول می کنم لا اله الا الله را، بعد از این که گفت لا اله الا الله را من قبول می کنم، گویا یک تعهدی با خدا بست. الان بر او لازم است که بر اساس این تعهد به دین و مفاد دین عمل بکند. باید چیکار بکند؟ باید نماز بخوند، باید زکات بپردازد، باید روزه بگیرد، مالدار است باید حج انجام بده، باید اگر عرض کنم که حجاب را رعایت بکند اگر زن هست، باید عرض به خدمت شما که شراب نخورد. همه اون چیزی که اسلام گفته بعد از اون باید عمل بکند. اون که اجبار نیست، اجبار در دخول دین نیست. این مثل این میماند که ببینی یک مجموعه هست، یک چهار دیواری هست، برای خودش یک قانونی داره، یک کشوری هست برای خودش یک قانونی داره. شما اینجا نشستی ملزم نیستی قانون اون کشور را عمل بکنی، اما وقتی که اجازه دخول گرفتی به اون کشور، با ویزا با رضایت خودت رفتی تو اون کشور، اونجا حق نداری که قانون اون کشور را نادیده بگیری. مثلا شما راننده هستی بگی در کشور ما رانندگی از جانب راست جاده هست، نه خیر، الان که به اون کشور اروپایی رفتی باید از طرف چپ چی بکنی؟ رانندگی بکنی. اجازه نداری که به قانون خودت نگاه بکنی.
هر مجموعی، هر چهاردیواری که میری باید به قوانین اون مجموعه چی بکنی؟ احترام بگذاری. شما وارد این سازمان میشید، این مجموعه میشید، خب کسی شما رو مجبور نکرد وارد بشی. وقتی که وارد شدی، ثبت نام کردی، الان باید قوانین اونها رو چی بکنی؟ عمل بکنی. این حوزه علمی برای خودش قوانینی داره، دستوراتی داره که طلاب باید عمل بکنن، لباسشون اینطور باشه، کلاهشون اینطور باشه، ریش و محاسن داشته باشن، نماز را باید با جماعت بخوانن. شمایی که بیرون هستید، شما لازم نیست از قوانین ما تبعیت بکنید. بعضی قوانین مخصوص حوزه هستن، مثلا بعد از نماز مغرب حق نداری بری از مدرسه بیرون، بعد از نماز شب باید اینجا باشی، در درس های شب اونجا تکرار مطالعه شریک بشی. اما اگر کسی آمد ثبت نام کرد، گفت مرا به عنوان یک طلبه بپذیرید، ثبت نام کرده با رضایت خودش، بعد از اون باید قوانین اینجا را چی بکند؟ بپذیرد. همچنین دین، ورود به دین، وارد شدن به دین اجباری نیست. مثلا دین اسلام فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر، لا اکراه فی الدین. اما کسی خودش آمد گفت نه من مسلمان میشم، لا اله الا الله را خواند، اون با رضایت خودش آمده. الان دیگه باید نمیتونه مسلمان باشه شرابم بخوره، نمیتونه مسلمان باشه بی حجابم باشه. الان باید قوانین اسلام را چی بکنه؟ عمل بکنه. پس اونها خودشون قبلا ایمان آورده بودند به موسی، ایمان آورده، الان میگه تورات عمل نمی کنم. الان خدا مجبورشون میکنه، میگه تورات عمل کن. من همیشه برای فهم دوستان و طلاب یه مثال ذکر میکنم که یکی از نویسندگان نوشته بود، علامه ابن جوزی بود یا کسی دیگه بود، تو کتابی دیدم نوشته بود که یکی از خلفا و یکی از حکام مسلمان آدم بسیار زرنگی بود. این دوستی داشت، دوستش مسیحی بود، همیشه با هم دیگه رفت و آمد داشتند. این مسیحی از بس که آداب و رسوم مسلمانان را دیده بود، خیلی دوست داشت دین اسلام را، اما معتاد مشروب بود، شراب بود. به اون حاکم مسلمان، به اون دوستش گفت من خیلی اسلام شما را دوست دارم و میخواستم مسلمان بشم، فقط یک چیزی جلوی من را گرفته، من مسلمان بشم بعد نمیتونم شراب بخورم، نمیتونم بدون شراب هم زنده بشم، زنده بمانم، به این خاطر، به خاطر شراب من مسلمان نمیشم. اون حاکم گفت که ببین حاکم الان منم، تو مسلمان شو بعدا یک کاریش میکنیم. میخواست با رضایت خودش بیاد مسلمان بشه، اجبار که نمیتونه او را مجبور بکنه دوستش را یلا مسلمان شو. اون وقتی که دید که چراغ سبزی بهش نشون داد، امیدوار شد، گفت باشه، آمد مسلمان شد، کلمه را خواند لا اله الا الله، جز مسلمانان شد. حالا مسلمان است میخواد شراب بخوره. او حاکم گفت ببین ما حاکمان مسلمان این اختیارات را نداریم که احکام خدا را بتونیم تغییر بدیم، پس مواظبت باش، دوست من هستی، من نمیخوام که تو را اذیت بکنم، ولی مواظبت باش اگر شراب خوردی 80 ضربه شلاق میزنم و اگر برگشتی به مسیحیت مرتدی، اون وقت مجبورم سرت را بزنم. این الان تو دوراهی من چیکار بکنم؟ اگر شراب بخورم ضربه شلاق میخورم، اگر برگردم مرتد میشم و منم میکشند. لذا الان که با رضایت خودش آمده بود، لذا احکام را قبول کرد، مجبور شد. بقیه را از قبل دوست داشت، فقط شرابش را، مشروبش را مجبور شد ترکش بکنه. بس عیناً مثل همین مثال بدونید، این بنی اسرائیل با رضایت خودشون ایمان آورده بودن. الان که ایمان آورده میگن من به تورات عمل نمی کنم. غلط میکنی، عمل نمی کنی. تو وقتی که این کتاب را پذیرفتی، وقتی که این دین را پذیرفتی، باید به این
عمل بکنید. لذا الله عزوجل میفرماید که شما ثم تولیتم من بعد ذلك، بعد از این شما روی گردانی کردید، فلولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل الله بر شما نبود و رحمت الله بر شما نبود، لکنتم من الخاسرین، شما از انسانهای زیانکار در دنیا و آخرت می شدید. فضل خدا یعنی چه؟ یعنی خدا شما را فوراً عذاب نداد، جزا مقدره، فلولا فضل الله علیکم و رحمته لعذبکم، اگر فضل خدا و رحمتش نبود شما را عذاب میداد، اون وقت لکنتم من الخاسرین. الله عزوجل ما مسلمانان را و ما اهل ایمان را از ناسپاسی، از ناشاکری، از کفران نعمت، از این کاری که بنی اسرائیل کردند، ما را از اینها حفاظت بفرماید و بندگان سپاسگزار و بنده واقعی رب العالمین قرار بدهد. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد على نعمة الإسلام، يا رب لك الحمد على نعمة الدين والقرآن، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك العفو والعفاف والغنى والتقى، اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم إنا نسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم آت أنفسنا تقواها، أنت خير من زكاها، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إله العالمين جميع أحوال ما را إصلاح بفرما، دین ما را اصلاح بفرما، ایمان ما را اصلاح بفرما، تقوای ما را اصلاح بفرما، عمل ما را اصلاح بفرما، اخلاق ما را اصلاح بفرما، ظاهر و باطن ما را اصلاح بفرما. پروردگارا ما را مسلمان همان مسلمانی بگردان که در این قرآن از بندگانت توقع داری، ما را مسلمانی که ایمان کامل دارند، عمل صالح دارند، تقوای درست دارند، از اون مسلمانان بگردان، اخلاق صحیح دارند. پروردگار به وسیله این کتاب ارزشمند و مقدس ما را اصلاح بفرما، به ما توفیق عمل نصیب بفرما، توفیق پیاده کردن این دستورات و نظام قرآنی در زندگی نصیب بفرما. پروردگار ما را از بندگان بی عمل و بد عمل نگردان، از اونهایی که فقط خواندند و برخواستند نگردان. به ما توفیق عمل بده، به ما توفیق تجدید نظر در زندگی بده. پروردگارا به ما توفیق اصلاح بده، ما را و فرزندان و اولاد ما را، جوانان و دختران ما را، پسران و دختران همه را اصلاح بفرما، قشر جوان را اصلاح بفرما. پروردگارا اونهایی که مرتکب معاصی و گناه هستند، پروردگار اونها را اصلاح بفرما و گناهان را ریشه کن بفرما، گناهان را نابود بگردان و اله العالمین عذابت را از ما منحرف و منصرف بگردان، وبا را از ما برگردان و ما را عافیت و سلامتی نصیب بفرما.
پروردگار این شرایطی که امروز به پیش آمده این شرایط را به نفع اسلام بگردان، همه را متوجه دین بگردان، متوجه توحید بگردان، متوجه اشتباهات و اشکالاتشون بگردان و همه را توفیق توبه نصیب بفرما. پروردگار این بلا و بار بردار، انسانیت را نجات بده، بشریت را نجات بده، امت را نجات بده، بر همه بالخصوص بر بندگان مسلمانت ترحم بفرما. اله العالمین مساجد را باز بفرما، مدارس دینی را باز بفرما، اجتماعات دینی را برقرار بفرما. پروردگار مدتی هست که بر ما مسلمانان سخته که از عبادت دست جمعی ممنوع شدیم. اله العالمین شرایط خوبی فراهم بفرما و میدانیم که ناشاکری ماست که این نعمت از ما گرفته شده. پروردگار نعمتهای مادی و معنوی را به ما برگردان، مشکلات ما را حل بفرما، مشکلات دنیا و دین ما را حل بفرما. عزیزان ما که مشکلاتی دارند و تقاضای دعا کردند، مشکلات همه را، همه این کاربرانی که این درس را گوش می کنند، مشکلات همه را برطرف بفرما، به همه جزای خیر بده و همه را عامل به قرآن و سنت بگردان، خاتمه ما را با ایمان بگردان و آخرت ما را بهتر از دنیا ما بگردان. از ما راضی و خوشنود باش مولای بزرگ و به ما توفیق بده که زندگی را با رضایت تو سپری بکنیم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. لا حول ولا قوة. از آیات گذشته بحث ما در رابطه با انعامات الهی بود، انعامات پروردگار بر بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیه السلام. هدف از این یادآوری این هست که اونها احسانات پروردگار را یاد کنند و به توحید خدا و به پیامبر خدا ایمان بیاورند. بعد از ذکر احسانات بعضی از خباثت ها و بعضی از فسادهایی که اونها مرتکب می شدند هم یادآوری شدند. یکی از مفاسد اونها و خبائث اونها که اینجا از نظر شمارش دومین هست، از نظر شمارش در این آیات، جریان یوم السبت هست، روز شنبه هست که قرآن کریم در دو جا این واقعه را ذکر فرموده. جریان یوم السبت خلاصش اینه که روز شنبه، سبت یعنی شنبه، روز شنبه روزی بود که روز عبادت بنی اسرائیل بود، یهودیان بود و آنان در این روز اجازه نداشتند
کار بکنند، فعالیت بکنند و تجارت بکنند، بلکه این روز عبادت بود و باید خودشون را برای عبادت فارغ می کردند. الله عزوجل در دین ما یسر قرار داده، آسانی قرار داده. روز جمعه که روز عبادت ماست، معامله و فعالیت بعد از اذان ممنوع هست. بعد از نماز مجددا آزادیم. در سوره جمعه خواندیم فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله. نماز خوانده شد، میتونید که برید زمین خدا بگردید، کار بکنید، تجارت بکنید، درآمد داشته باشید، داد و ستد و غیره. اما اونها کلا روز شنبه اجازه نداشتند و اینها در منطقه بودند، شهری به نام ایله یا ایله. این جریان و این حادثه در زمان سیدنا داوود علیه السلام اتفاق افتاد. اینها در کنار دریا بودند، در عرض کنم بندری بودند به نام ایله و الله عزوجل اینها را امتحان کرد. همیشه اینها در امتحان ناکام بودند، ناموفق بودند. امتحان به این صورت که روز شنبه که تعطیل بود و شکار ممنوع بود، کسب و کار ممنوع بود، فعالیت ممنوع بود. روز شنبه که شغل اینها ماهیگیری بود، ماهی ها فراوان اصلا سر آب می آمدن. یوم سبتهم شرعا، یعنی روز شنبه شون آب سر آب، ماهی سر آب بود و اصلا با چشم دیده می شد، راحت شکار می شدند. و یوم لا یسبتون لا تأتیهم، روزی که شنبه نبود ماهی نمی آمد. کذالک نبلوهم، الله عزوجل می فرماید این گونه ما آنها را مورد امتحان قرار دادیم. لذا روزهای غیر شنبه هرچی می گشتند خبری از ماهی نبود. روز شنبه ماهی فراوان بود. پس اینها حیله‌ای به کار بردند و حیله‌شون این بود که اونها یه سری حفره‌های، خندق‌های، چاله‌های در نزدیک دریا حفر کردند و جویی از دریا به سوی اون چاله‌ها باز کردند. روزی که ماهی فراوان بود اون جوی را باز می کردند، ماهی ها را هدایت می کردند، می رفتند ماهی ها تو اون چاله و تو اون حوضچه‌ای که درست کرده بودند تو اون حوضچه ها قرار می گرفتن. بعدا دست دهنش را و راهش را می بستن که دوباره ماهی نتونه به دریا بره. لذا ماهی اونجا اسیر بود، می گفت ما شکار نمی کنیم، ما فعالیت نمی کنیم. روزهای بعد می آمدند و اون ماهی هایی که اونجا تو حوضچه اسیر کرده بودند اونها را شکار می کردند. با این حیله سر خودشون کلاه گذاشتن که یعنی ما در شنبه فعالیتی نداریم، ولی در واقع یک حیله بود. کار اصلی را در روز شنبه انجام می دادن. الله عزوجل بر این قوم عذاب آورد. اینها را الله مسخ کرد. مسخ یعنی تبدیل کرد شکلهایشون را به میمون و اینها تبدیل به میمون شدند. و بعد از اینکه تبدیل به میمون شدند، هر قومی که مسخ بشه و تبدیل بشه به موجود دیگر زیاد زنده نمیمونه، فوقش تا 3 روز زنده میمانه، بعد از 3 روز میمیرد. لذا این میمون های امروزی از اون نسل نیستن، میمون قبل از اون بوده. اینها بعد از 3 روز الله عزوجل موت و مرگ همه را فراهم آورد. لذا الله عزوجل می فرماید ولقد علمتم الذین اعتدوا منکم فی السبت، همان شما می دانید آنهایی را که تعدی کردند، زیاده‌روی کردند از شما در روز شنبه، بنویسید با شکار ماهی، به اصطیاد الحیتان. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئین، ما به آنها گفتیم شما بشید ماهی، ببخشید میمون ذلیل. حال بعضی ها توجیه میکنن که منظور از میمون یعنی در خست و در خفت خدای عزوجل ذلیلشون کرد، اما نه، حقیقتا تبدیل به میمون شدند.
خودشون میمون شدند. علامه آلوسی رحمه الله نوشته و ظاهر القرآن انهم موسخوا قردتا، ظاهر قرآن اینه که اینها به میمون مسخ شدند. على الحقیقه و على ذلك جمهور المفسرین و هو الصحیح، عقیده جمهور مفسران همین است و صحیح هم همین است. ولم یعیشوا اکثر من 3 ایام، و از 3 روز بیشتر زندگی نکردند. پس ببینید این عذاب اون قومی که دستور خدا را با حیله میخواد نقض بکنه، دستور خدا را با این نوع توطئه ها، با کلاه شرعی به سر خود گذاشتن میخواد نقض بکنه. ما امروز بعضی مسائل را که میبینیم بسیار متاسف میشیم و باید بسیار بترسیم که خیلی از برادران خود ما هستند، هموطنان و همدینهای خود ما هستند که گاهی دستورات شرعی را میخواهند که با همین نوع حیله ها، با امثال این نوع حیله ها میخواهند چیکار بکنند؟ میخواهند که تغییر بدند. یک حکمی به عنوان مثال که حرام صریح هست، با خودشون چند نفر یه حیله درست میکنند، یا چه بسا یه ملای این حیله را بهشون نشون میده و از این طریق میخواهند که چی؟ اون حکم را جایز قرار بدن. به عنوان مثال اون حکم، یکی از اون احکام که امروز زیاد سعی میشه که حیله درست بکنن، حکم ربا هست. حکم ربا یکی از محرمات الهی هست که در قرآن کریم نسبت به کسی که معامله ربوی میکند و از این طریق پول در میارد و کاسبی میکند اعلام جنگ شده. خدا فرموده که آماده جنگ با خدا باشید. خب الان خیلی افراد میبینند که نمیتونن ربا بکنن، یه حیله درست میکنند که این حیله هم مثل همین حیله بنی اسرائیلی هست. مثلا میخواد به یک کسی پول بده، وام بده، وام 100 میلیون تومان میده. خب اون میگه این ماشین را من بهت میفروشم، این ماشین را بهت میفروشتم به 100 میلیون تومان، این ماشین را بهش میفروشه به 100 میلیون تومان. باز میگه تو این را به من بفروش، به دوباره به خود من بفروش. اونم به صورت وام میفروشه به 100 میلیون، بعد خودش از اون میخرد به 80 میلیون در همین یک جلسه. اصلا ماشینی هم گاهی بعضی از عزیزان میگه اصلا ماشینی هم در کار نیست، همینطور تلفنی میگه من ماشین خودم را فروختم، اصلا ماشینی نداره با این مشخصات. لذا دوباره اون ماشین را نقدی به 80 میلیون بهش میفروشه. این آقا 80 میلیون بهش نقد میده، الان 3 ماه بعد ازش 100 میلیون میگیره. یا اینکه 3 ماه بعد وقتی که نمیتونه بده، یک معامله سوری میکنند، اصلا مبیعی در کار نیست، تلفنی اون 100 میلیون را به 120 میرسانند، چون که این 1 ماه 2 ماه تأخیر میشه، به 120 میرسانند. بعد از مدتی اون 120 را به 150 میرسانند. به همین صورت هر چی تأخیر میشه میکشند. ربا همینه. و بعد میگن نه ما معاملات انجام دادیم. عرض کردم برای شما بنده خدایی گفت، سوگند یاد کرد که من از این بنده خدا وام گرفتم، ماشین وام گرفتم تقریبا 200 خورده، 260 یا 280 چقدر بود، اما هی ماشین گرفتم و همینطور سوری بوده، کشیده تا اینکه در حال حاضر 300 خورده بهش دادم، هنوز 1 میلیارد و 300 هنوز بدهکارم. این طور میکنه مردم. این حیله ها اینا بسیار خطرناکه. الله عزوجل در این امت بر افراد این امت لطف فرموده. اون عذاب هایی که بر اقوام گذشته آمده مثل مسخ و مثل عرض کنم که به صورت دست جمعی عذاب به اون صورت نمیاره. الله عزوجل انفرادی سخت عذاب میده.
انسان به خاک سیاه میشینه و آخر انسان چنین شرایط و وضعیت زندگی به خود میگیره که دوست داره خودکشی بکنه. این در این دنیاست، در اون دنیا خدا میدونه چه خبره. لذا باید عزیزان ما سخت برحذر باشند از حیله بازی، با حیله بخوایم احکام خدا را تغییر بدیم. الله سخت ناراضی میشه. اینها کارشون حیله بود. الله میفرماید فقلنا لهم كونوا قردة خاسئین، ما به آنها گفتیم شما تبدیل بشید به میمون ذلیل و پست. و بعد الله میفرماید این حادثه و این عذاب را ما عبرتی قرار دادیم. چرا ما عبرت نمیگیریم؟ چرا ما درس نمیگیریم؟ فجعلناها نکالا لما بین یدیها و ما خلفها. الله میفرماید این داستان را، این عذاب را ما عبرتی قرار دادیم لما بین یدیها، برای اونهایی که جلوی اونها بودند، یعنی در اون زمان بودند. لمن قرب منها، کسانی که اون زمان نزدیک بودند، برای اونها عبرتی. و ما خلفها، و آنهایی که پشت سر اونها بود. ما خلفها من الامم، یعنی من جاء بعدهم بحر المحیط میگه. انسانهایی که بعد از اونها میآیند برای اونها عبرتی. ما جز همونها هستیم و ما خلفها هستیم، باید برای ما عبرتی باشد. و موعظة للمتقین، و این داستان را ما موعظه قرار دادیم، پند و اندرزی قرار دادیم برای اهل تقوا، برای متقیان. کسی که متقی و خدا ترس باشه، از خدا میترسه، از این نوع واقعات تکان میخوره، عقب نشینی میکنه از هر حیله و نیرنگ بازی. احکام خدا شوخی ندارد، با حیله و نیرنگ هیچ وقت جایز قرار نمیگیره. البته این بحث دیگری هست که گاهی یک مسئله جدیدی پیش میاد. علما، فقها، مجتهدین، اینها سعی میکنند با توجه به مشکلات مردم، اگر یک جای روزنه جایزی هست، یه جای روایتی هست، یه دلیلی هست که میشه از روی اون دلیل این مسئله را جایز قرار داد، خب اون علما و مجتهدین کار خودشون را میکنند، فقها کار خودشون را میکنند. لذا اون چه که بنده عرض کردم در رابطه با کسانی هست، مردم عوام هست که برای خودشون حیله درست میکنند. و اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره. خباثت سوم و فساد سوم، الله عزوجل سخن فرموده و سخن رانده از جریان دیگر از جریانات بنی اسرائیل. اینجا دو واقعه هستند، دو داستان هستند. بعضی از مفسرین هر دو داستان را یکی قرار میدهند. میگویند اون بخشی که بعد از رکوع هست، و اذ قتلتم نفسا فادارأتم، اول اون اتفاق افتاد، بعدا این اتفاق افتاد، این اولی. خب جریان چه بود؟ در زمان سیدنا موسی علیه السلام یکی از بنی اسرائیل که بعضی گفتن اسمش عامیل بود، این آقای عامیل یا نام دیگه داشت، فرد ثروتمندی بود اما اولاد نداشت. برادری داشت، بعضی میگن برادرزاده، بعضی گفتند پسرمویی داشت. خلاصه یکی از اینها بود، چون اگه برادر باشه برادرزاده وارث نمیشه، برادرزاده باشه پسرمو وارث نمیشه، اگه این هر دو نباشن وارث پسرمو میشه. کسی بود که از او ارث میبرد. چیکار کرد؟ این نصف شب رفت و اون ثروتمند را، اون آقای عامیل را کشت و بعد میخواست چون زودتر به ثروتش برسه، به ارثش برسه. بعد از این که کشت، زد به سر و کلهش، آه و ویلا، آه و فغان، که این برادر ما را، عموی ما را، پسرموی ما را کشتند. اینو متهم کرد، اونو متهم کرد، همسایه ها را، بقیه خویشاوندها را، هر کسی را متهم میکرد. لذا موسی علیه السلام علم غیب نداشت، نمیدونست چه خبره. پیش موسی رفتن. الله عزوجل به موسی وحی کرد
که شما به اینها بگید گاوی بکشند. گاوی بکشند تکلیفش تعیین میشه. بنی اسرائیل به موسی گفتند که چه گاوی؟ اول گفتم ما را مسخره میکنی. موسی گفت اعوذ بالله، پناه به خدا، من اینقدر جاهل نیستم که شما را مسخره بکنم، دستور خداست. اونها بالاخره گفتن باشه چه گاوی؟ از موسی مشخصات پرسیدن. موسی گفت الله عزوجل دستور چنین گاوی. باز گفتن که عمرش چقدر باشه، سنش چقدر باشه، رنگش چه باشه. هی پرسیدند، خودشون بر خود سخت گرفتن. الله عزوجل هم شرایط را سخت‌تر کرد تا اینکه خلاصه اون گاو را با طلا و نقره و با پول بسیار هنگفتی گرفتند، خریداری کردند، گیر آوردند و گرفتند و اون گاو را کشتند. بعد از اینکه اون گاو را کشتند، اون گاو دستور داد که بخشی از گوشت گاو را بزنید به همین فرد، به بدنش بزنید. به بدنش زدند، او زنده شد و گفت که مرا برادر خودم کشته، برادرزاده خودم کشته. قاتلش را معرفی کرد و دوباره مرد. خدای عزوجل به این صورت افشا کرد قاتل را و رسوا کرد. خب در بعضی از داستان ها می آید که تا زمانی که بنی اسرائیل این گاو را خواستند خریداری بکنند و بکشند، هی بگرد اینجا بگرد اونجا بگرد، طول کشید، سالها طول کشید. در بعضی روایت هست 40 سال طول کشید. 40 سال چطور میتونه یک جنازه را نگه دارد؟ به این خاطر بعضی گفتند این بخش اول داستان چیزی دیگه هست، اون بخش دوم چیزی دیگه هست. ابتدا خدای عزوجل دستور داد، کسی کشته نشده بود، دستور داد به بنی اسرائیل که گاوی بکشید، نه به خاطر جنازه، نه به خاطر مرده، همینطور دستور داد گاوی بکشید. خب بعدا مفسرین گفتند که چرا گاوی؟ به دلیل اینکه بعد از اینکه سامری اینها را به سوی گاو پرستی و گوساله پرستی دعوت داد، محبت گاو در دلشون نشسته بود، قرار گرفته بود. خداوند میخواست که این محبت از دل بیرون بیاد، خارج بشه. لذا الله عزوجل دستور داد باید گاو را بکشید، قربانیش بکنید. وقت هر چیزی را انسان قربانی بکنه، محبتش چی میشه؟ از دل خارج میشه. به همین خاطر برای اینکه محبت دنیا کم بشه، خدا دستور داده مال خرج کنید، زکات بدید، صدقات بدید، انفاق بکنید، نفلی بدید، تا این مال را قربان کنید. اون وقت محبت رحمان در دل میاد که این مال را برای رحمان قربان میکنی. پس به اونها هم دستور دادن که مال را چی بکنند؟ گاو را قربان بکنند. اونها امروز و فردا کردن، لیت و لعل کردن، شرایطش را گیر نیاوردن تا 40 سال طول کشید. بعد از اینکه 40 سال شد، گاو را کشتند تا دستور خدا اجرا بشه. بخشی از محققین همین گفتند، گاو را کشتند. اون وقت که گاو را کشتند، همین زمان اون مرد بنی اسرائیل، اون آقای عامیل هم کشته شد. اون کی کشت؟ این بگردن اون بنداز، اون بگردن دیگری بنداز، تا اینکه خدای عزوجل دستور دادن از همین گاو که برای خدا قربان شده بخشی از گوشتش را بزنید به او تا او زنده بشه، قاتلش را معرفی بکنه. همین کار را کردن. پس فرمودند که اون داستان یه داستان جداگانه هست. این داستان جداگانه است. گاو را که کشتند، اون اتفاقا اون مرد هم کشته شد. این دو صورت. و سومی صورت نظر شیخ ما حضرت حسین علی رحمه الله است که این را بعداً عرض می کنم. حال حافظ ابن کثیر درباره این جریان میگه، این که گفتم پسر مویش را کشت و خدا دستور داد گاو را کشید، گرچه در قرآن اشاره شده، اما اصل این داستان ابن کثیر فرموده الظاهر انها مأخوذة من کتب بنی اسرائیل. این داستان
از کتابهای بنی اسرائیل گرفته شده. و هی مما یجوز نقلها، این داستانی است که نقل و روایتش جایز انسان بکنه، ولكن لا تصدق ولا تكذب، نه تصدیق میشه نه تکذیب. فلهذا لا يعتمد عليها، بنابراین بر اون اعتماد نمیشه کرد. الا ما وافق الحق عندنا. بنابراین هم شیخ ما رحمه الله هم امام نصفی میفرماید این دو داستان جداگانه هست. ببینید عبارت نصفی را، عبارت اول آلوسی را، قیل انه یجوز، میفرماید که امکان دارد ان یکون ترتیب نزولها على موسی على حسب تلاوتها، همینطور که ما تلاوت میکنیم اول داستان کشتن گاو است، بعداً کشته شدن اون مرده. شاید اصل حادثه به همین ترتیب بوده، یعنی اول دستور داده شد گاو را بکشید. ببینید یجوز ان یکون ترتیب نزولها على موسی على حسب تلاوتها. به چه صورت؟ بأن یأمرهم الله تعالی بذبح البقره، خداوند موسی را دستور داد که گاو بکشند. ثم یقع القتل، بعدا اون قتل اتفاق افتاد. فیؤمر بضرب بعضها، دستور داده شد که از این گاو بعضی را به اون مرد بزنید. و تفسیر نصفی، تفسیر مدارک نوشته چرا دستور دادن گاو بکشند؟ خب پس گاو به خاطر اون مردکه کشته نشد. قیل انما امروا بذبح البقره دون غیرها من البهائم، دستور داده شدن که گاو بکشن نه حیوان و چارپای دیگر، لانها افضل قرابینهم، به خاطر اینکه بهترین قربانی هم بود، ولعبادتهم العجل، یعنی بهترین چیزی بود که از این تقرب حاصل می کردن، و به خاطر اون عبادت گوساله. فاراد الله ان یهون معبودهم عندهم، خداوند خواست معبود اونها را پیش اونها چی بکند؟ کوچک بکند، ذلیل بکند. این گاو معبودی نیست، ارزشی ندارد. علامه اندلسی هم نوشته و انما اختص البقر من سائر الحیوانات، از میان تمام حیوانات گاو اختصاص یافت، لانهم كانوا يعظمون البقر، چون که گاو را احترام میگذاشتند، و یعبدونها من دون الله فاختبروا بذلك، لذا امتحانی خدا برایشون آورد که گاو بکشند. خب پس گاو را کشتن. اما حضرت حسین علی میفرماید اینا دو داستان جداگانه هست، اصلا قضیه گاو با قضیه او فرق میکنه. دلایلش را خدمت شما عرض میکنم بعدا. الله میفرماید و اذ قال موسی لقومه، زمانی که موسی به قومش گفت ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره، بدون شک خدا شما را امر میکند اینکه ذبح بکنید گاوی را. چرا؟ عرض کردم به خاطر اینکه گاو معبودشون بود، معبود اونها شکسته بشه جلویشون. اونها ابتدا باور نکردن. قالوا اتتخذنا هزوا، آیا ما را به مسخره گرفتی؟ استهزا میکنی، مسخره میکنی؟ موسی قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین، پناه به خدا از اینکه من جاهل باشم و جاهل بشم. پس اونا باور کردن واقعا دستور گاوه. به موسی گفتن خب از رب استفسار بفرما، سوال بفرما که چه گاوی باشد. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، از رب بخوا دعا کن، یبین لنا بیان کند برای ما، ما هی، ما هی اینجا جلاله نوشته سنها، چه گاوی باشد از نظر سن، پیر باشه، جوان باشه، متوسط باشه. جواب موسوی قال انه یقول انها بقره، همانا الله می فرماید گاوی باشد که لا فارض، نه زیاد پیر باشد. فارض اسم للمسنه التي انقطع ولادها، گاو پیری را میگن که دیگه گوساله نمیاره، یعنی ولادت نداره، از بس پیر شده.
ولا بکر و نه خیلی جوان باشه. جوان بکر اون را میگه هنوز بچه نزاییده، بلکه چقدر باشه؟ عوان بین ذالک. این تاکید ما قبل است. عوان بین ذالک یعنی بین این دو متوسط باشه، میانه باشه. خب ففعلوا ما تؤمرون، انجام بدید اون کاری که میخواید بکنید. خب فقط سنش اینجا بیان شد، ولی اینها هنوز سوال میکنند، هنوز میخوان بیشتر بدونند. اون که ما گاهی میگیم سوالات بنی اسرائیل، همین سوالات. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود اگر اینها هیچ سوال نمیکردند، همون ابتدا هر گاوی میکشتن کفایتشون میکرد. خودشون سوال کردن، بر خود سخت گرفتن. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. استفسار دوم، سؤال دوم. از ربت بخوا، دعا کن برای ما بیان بفرماید ما لونها، رنگش چی باشد، چه رنگی. جواب این سوال وقتی که از الله پرسیدن، قال انه یقول انها بقرة صفراء. همانا الله می فرماید گاو زرد رنگی باشه. بیا گاو زرد از کجا پیدا میکنی؟ فاقع لونها، تند باشد رنگش، خالص باشد، زرد. تسر الناظرین، تماشا کنندگان را خوش بکند. یعنی هر که ببینه کیف بکنه از دیدنش، از بس خوشگل باشد، زیبا باشد، زرد باشه. عجب، چنین گاوی از کجا پیدا بکنیم؟ دوباره بازم میگه ما سرگردانی نمیدونیم چه گاوی باشد. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. از رب بخواه برای ما بیان کنه چه گاوی باشه. یعنی چه؟ گاوها متفاوت هستند. یک گاوی هست که سر زمین کار میکنه، زمین را شخم میزنه، میشکنه، آب میکشه، کارهای شاق دیگر میکنه. یک گاوی هست که به اصطلاح با رمه گاوها هست تو بیابان. یک گاوی هست جلوی خانه همیشه خوب نگهداری شده، خوب به اصطلاح خدمت شده، کاه و علف شده. چه گاوی باشد؟ ان البقره تشابه علینا. علت سوال، چون گاو بر ما مشتبه شده، نمیدونیم کدوم. و انا ان شاء الله لمهتدون. و اگر خدا بخواد، ان شاء الله، اگر خدا بخواهد ما هدایت میشیم. در روایت ها میگه اگر این ان شاء الله، همین ان شاء الله کمکشون کرد. این ان شاء الله را گفتن، خدا توفیقشون داد گاو را بکشن. اگر این نمی گفتن اصلا صاحب توفیق نبودن. خب موسی جواب الهی را بیان فرمود. قال انه یقول انها بقره. همانا الله می فرماید اون گاوی باشد که لا ذلول. ذلول اون گاوی که خیلی خدمت کرده، خیلی از کنم که اذیت شده در خدمت زراعت و کشت و زمین، که تثیر الارض. نه چنان گاو کاری که تثیر الارض، زمین را شخم بزنه، زمین را بشکند. ولا تسقی الحرث، و نه کشت را آب داده باشد. یعنی چنین گاوی که همیشه تو کار بوده نباشد. مسلمتون، گاو سالمی باشد. ای بریئة من العیوب، از عیب پاک باشد، بدور باشد. لا شیة فیها، هیچ خالی توش نباشه یا هیچ زخمی توش نباشد. لذا وقتی که موسی علیه السلام این ویژگی‌ها را گفت، قالوا الان جئت بالحق. حالا حق را گفتی و حق را ادا کردی. جئت بالحق، حق اینجا به معنی حقیقت است. حقیقت را گفتی، الان ما متوجه شدیم. الله عزوجل میفرماید فذبحوها و ما کادوا یفعلون. بالاخره اون گاو را گیر آوردند، اون را کشتند و نزدیک نبود این کار را بکنند، اما بالاخره این کار را کردند. خب حال عنایت داشته باشید که بعد از مدت ها، عرض کردم بعضی میگن بعد از 40 سال هی طول کشید و گشتند، بالاخره بچه یتیمی را دیدند که چنین گاوی داشت و بالاخره تمام سرمایش همین یک گاو بود. از قضا الله عزوجل میخواست این یتیم به نوایی برسد. مادرش را گفته این گاو را به ما بده.
خلاص کاملا همون شرایطی که خدا فرموده بود این گاو داشت. اون گفت نمیدم. خلاصه چانه زدند و زدند تا آخر به اندازه پری پوست این گاو از طلا و نقره قرار شد بدند اون گاو را بگیرند. به همون اندازه طلا و نقره دادن، به اندازه همون طلاهایی که اون گوساله را درست کرده بودن. با اون طلاها همون قدر طلا اینا قربانی کردند تا اینکه بالاخره گاو خریداری شد. الله میفرماید اون ذبح کردن اما نزدیک نبود که این کار را بکنن. خب حال این گاو را که کشتند بر اساس گفته مفسرین، خب این جنازه هم حاضر شد همین وقت یا از قبل بود، دستور داده شد که این جنازه را با یک تکه از همین گاو دستش، پایش، گوشتش را بهش بزنند، به محض اینکه اتصال واقع بشه این زنده میشه. اون زنده شد و داستان خودش را تعریف کرد که این پسرمویم یا این برادرزاده‌ام اون شب منو کشت به خاطر مال، بعد دوباره مرد. خلاصه اون برادرزاده، اون قاتل هر که بود، رسوا شد. حال این آیت را ترجمه بکنم. الله می فرماید و اذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها، اون زمانی که شما کشتید یک نفسی را ای بنی اسرائیل، فادارأتم فیها، به گردن هم دیگه انداختید آن قتل را. این می گفت او کشته، تدارع، هر کسی از خود دفع بکنه به گردن دیگری مندازه، اینا میگن تدارع. این می گفت او کشته، اون می گفت اون کشته، به این شکل، در حالی که والله مخرج ما کنتم تکتمون. مخرج به معنی مظهر، خدا ظاهر کننده بود، آشکار کرد آن چیزی را که شما مخفی میکردید. یعنی قاتل مخفی کرد، خدا آشکارش کرد. چطور؟ فقل نضربوه ببعضها، ما دستور دادیم که او را بزنی به بعض آن. به بعض چی؟ بقیه مفسران میگن به بعض البقره، با بعضی از گاو. اما اینجا میخوام نظر شیخم را عرض بکنم که با همه مفسران تفاوت دارد و ایشون برای این نظر هم دلایلی دارند. ایشون میفرماید که اینجا که خدا فرمود اصلا اینجا قضیه گاو نبود، قضیه گاو یک چیز دیگه بود، تمام شد و رفت. این یک قضیه دیگه هست. ما گفتیم این مرده را بزنید، فقل نضربوه به بعضها، به بعض نفس خودش، به بعضی از اعضای خودش، یعنی دستش را بزنی به شکمش، بزنی به سینهش، بزنی به پایش، تا دست خودش را، پای خودش را، عضو خودش را. اصلا با گاو ارتباطی نداره. چطور؟ ببین دلایل شیخ رحمه الله. اولا خدای عزوجل میخواهد اون گاو را چی بکند؟ نشون بده که گاو معبود نیست، گاو را اهانت بکند، ذلیل بکند که شما این حیوان بی زبان را به عنوان خدا گرفتید. این حیوان بی زبان الان شما بکشید هیچ کاری از دستش نمیشه. بکشید، کشتن، دیدن که بله این یک حیوانی بود، ما احمق بودیم که اینو پرستش میکردیم. پس خدای عزوجل به این نیت دستور داده بود که گاو را چی بکنند؟ گاو را بکشند. حال اگر ما بگیم که گاو این بنده خدا را زنده کرد، پس معجزه گاو ثابت شد. اگر ما بگیم که فقل نضربوه ببعضها، یعنی این نفس را با بعضی از اعضای گاو بزنید، پس معلوم میشه که گاو قدرت داره، گاو مرده را زنده میکنه. اون چیزی که هدف بود، اون هدف از بین رفت یا نرفت؟ به این خاطر شیخ میفرماید که منظور این نیست که گاو را با این بزنید، نه، اون داستانی گاو تمام شد، گاو را خدا دستور داد بکشند، به خاطر اینکه گاو را اشرب فی قلوبهم العجل، در اعماق قلب اونها محبت گاو و گوساله جا گرفته بود. خدا میخواست این محبت از دل خارج بشه، دستور داد که چی بکنید؟ گاوی بکشید.
اون داستان تا اینجا تمام شد. از اینجا به بعد و اذ قتلتم نفسا فادارأتم یک داستان دیگه هست. دلیل اول همین که عرض کردم، شما معجزه گاو را ثابت نکنید. دلیل دوم، قرآن مجید هر جا که و اذ میگه تجربه آیات گذشته اینه که از اونجا به بعد یک داستان جدیدی شروع میشه. و اذ قال موسی، و از کنم که اخذنا میثاقکم و اذ رفعنا فوقکم الطور و اذ واعدنا موسی 40 لیله. بعد از اذ شما نگاه کنید داستان بعد با داستان قبل چیه؟ متفاوته. پس اینجا هم و اذ قتلتم داستان بعد با داستان قبل چیه؟ متفاوته، هیچ ارتباطی نداره. اون در یک زمان دیگه بود، این در یک زمان دیگه. این دوتا دلیل. و سومین دلیل که شیخ رحمه الله می فرماید اینه که عرض به خدمت شما اونطوری که در داستان، اگر ما اون داستان را اعتبار بکنیم، میگویند کشتن گاو چقدر طول کشید؟ 40 سال. چطور ممکنه یک جنازه تا 40 سال بمونه؟ این خودش از نظر عقلی و بداهت عقلی غلطه. پس اینها همه در کنار هم دلیل بر این که داستان گاو و کشتن گاو غیر از داستان چی هست؟ کشتن یک انسانی که او را یکی از وارثانش کشت. لذا حال ما بر اساس اون توجیه و تفسیری که حضرت شیخ ذکر می فرماید بر اساس اون ترجمه می کنیم. الله می فرماید و اذ قتلتم نفسا فادارأتم. این خباثت چهارم است، فساد چهارم شما بنی اسرائیلی ها. وقتی شما کشتید نفسی را، فادارأتم فیها، به گردن هم دیگه می انداختید آن جریان را. والله مخرج ما کنتم تکتمون. مخرج یعنی مظهر الله محاله. الله ظاهر کرد آنچه که شما پوشیده می کردید، الله میخواست ظاهر بکنه. لذا چیکار کرد؟ فقلنا، ما دستور دادیم، اضربوه، آن قتیل را بزنید. آن قتیل، کشته شده، مقتول، بزنیدش. با چه؟ به بعضها، به بعضی از نفسش، به بعضی از نفس و بدنش بزنید. و الله عزوجل اینجا یه جمله معترضه برای احیای اموات بیان میفرماید. ببینید همان گونه که اون بنده خدا زنده شد، مرده ها را خدا روز قیامت زنده میکند. کذالک یحیی الله الموتى. این گونه خدای عزوجل زنده میفرماید مردگان را. و یریکم آیاته، و به شما نشان میده آیات را، یعنی نظائر قدرتش را. لعلکم تعقلون. این حکمت ارائه آیات است، شاید شما به هر حال عقل کنید، شما متوجه بشید، شما به عقل و خرد بیایید و بفهمید. اما شما به جای اینکه به عقل بیایید، به جای اینکه دلتون تکان بخوره، دلتون نرم بشه، شما متاسفانه خیلی فاصله دارید از واقعیت. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره. الله عزوجل اینجا از قساوت قلب یهودی ها سخن میگوید، بنی اسرائیلی ها سخن میگوید. اینو بدونید متاسفانه امروز قساوت قلب زیاد است، سنگدلی زیاد است. یکی از بزرگترین مریضی ها و بهتر بگم یکی از عذاب ها اینه که دل ما سنگ بشه، دل انسان تکان نخورد. این سنگدلی و سختدلی این عذابی است. انسان که سخت دل بشه اون وقت از آیات هم متأثر نمیشه. و دل را چه چیزی نرم می کند این جز موضوع امروز ما نیست، ولی خیلی چیزها هستند. اما دو چیز که عمده هستند، یکی تلاوت قرآن مجید با استحضار و با تدبر، و دوم ذکر و یاد الله. الله را انسان با حضور قلب یاد بکند دلش تکان میخورد. لذا الله عزوجل میفرماید ثم قست قلوبكم من بعد ذلك، سپس دلهای شما سخت شد بعد از آن.
فهی کالحجاره. پس این دل مثل سنگ شد. او اشد قسوه، یا از سنگ هم سختتر. آیا از سنگ هم سختتر هست؟ بله، خیلی چیزا از سنگ سختره. فولاد از سنگ سختتر نیست؟ آهن از سنگ سختتر نیست؟ و الله عزوجل در این آیات سخن میگوید از اینکه سنگ با وجود سختی در وجودش، در درونش خوف خداست. بعضی سنگ ها معلوم میشه که خوف خدا بیشتر دونها. ما فکر میکنیم سنگ ها شعور ندارند، ما فکر میکنیم که سنگ ها درک ندارند. نه، در سنگ هم شعور هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم به جبل احد چی میفرماید؟ هذا احد جبل یحبنا و نحبه. این کوهی هست که ما او را دوست داریم و او ما را دوست دارد. فرمود من یک سنگی را میشناسم که هر وقت آن حضرت میرفت اونجا سلام میگفت بر آن حضرت. سنگ هم گاهی شعورش، درکش از انسان بیشتر میشه و بالخصوص نرمیش. بعضی دلهای سخت هستند، نباید بگیم سنگ دل، بگیم سخت دل، چون بعضی سنگ ها هستند که چی؟ نرمند. الله عزوجل اینجا سه نوع سنگ را ذکر میکنه. یک سنگی اونه که از دل اون سنگ نهر جاریه، یک سنگی که از خود اون سنگ چشمه جاریه، و یک سنگی که خود از درون اون آب و قطره نمیچکه. اما اون سنگ از روی کوه میغلطه. چرا؟ از خدا میترسه. الله این فرموده. الله میفرماید و ان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار. همانا بعضی از سنگ ها هستند اونهایی که جاری هست از دل اون سنگ نهرها. و این منها لما یشقق. همانا بعضی از همین سنگ ها است که شکافته میشه، درونش باز میشه، دلش باز میشه. فیخرج منه الماء. از آن آب خارج میشه، از آن قطره آب میچکد، میشه معلوم میشه در درون اشک است. و این منها لما یهبط من خشیت الله. همانا بعضی از این سنگ ها هستند که هبوط میکند، یعنی پایین میاد از سر کوه، میغلطد از خشیت الهی، از خشیت الهی. پس از اینجا چی معلوم شد؟ که ان المعنى ان الحجاره تتأثر و تنفعل. سنگ متأثر میشه، منفعل میشه، یعنی اثر را میپذیرد. اما و قلوب هؤلاء، قلوب این بدبخت ها، لا تتأثر ولا تنفعل عن امر الله. از امر خدا نه متأثر میشه و نه اثر میپذیرد. اصلا این قلوب اینها اثر پذیر نیست. لذا الله میفرماید دل شما اینقدر سخته. وما الله بغافل عما تعملون. الله غافل نیست از آنچه که شما عمل میکنید. اعمال شما رو میبیند، قساوت دل شما رو میبیند. فیجازیکم حسب اعمالکم. بر اساس عمل شما الله عزوجل به شما جزا میده، شما رو به کیفر اعمالتان میرساند. الله پناه بده. لذا اینقدر انسان نباید سخت دل باشه که آیات الهی هم دلش را تکان ندهد. افتطمعون ان یؤمنوا لكم وقد كان فریق منهم يسمعون کلام الله. اون چی که ما در گذشته و در آیات گذشته خواندیم درباره یهود گذشته بود، بنی اسرائیل زمانهای سابق بود. حال ما در رابطه با یهودی های زمان رسول الله میخوانیم، درباره خباثت های اینها، درباره بدبختی های اینها. ببینید در این آیات تا رکوع که ما انشاءالله میخوانیم 5 گروه را خدا ذکر فرموده. 5 گروه از یهودی ها، از بنی اسرائیلی ها مورد تذکره قرار گرفته، خباثت های اونها بیان میشه.
یکی احبار و رهبان یهود، علما و دراویش. خوب دقت بفرمایید. اول احبار و رهبان، دوم منافقین یهود، اون منافقینی که دورنگی میکردن، دو نقش بازی میکردن، ظاهرش مسلمان، پشت پرده با اونها. سوم جهال یهود، بی سوادها، عوام، اینها هیچ عملی نمی کردن، فقط خوشبین بودن، ما پیغمبر زاده ایم، اینها رو فریب داده بودند. چهارم علماء محرف، یعنی علماء یهود که تحریف کردن تورات را، دستکاری کردن تورات را، اینها. پنجم صاحبزاده ها و آقازاده ها، اونهایی که به نسبت و به حسب و نسب خودشون افتخار میکردن. لذا الله عزوجل این 5 گروه را اینجا مورد تذکره قرار داده. الله میفرماید افتطمعون ان یؤمنوا لکم، آیا شما انتظار دارید، طمع دارید که به شما ایمان بیاورند، به دین شما؟ وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله، گروهی از اینها کلام الهی را میشنیدند، ثم یحرفونه، بعدن اون را تحریف کردند. ببینید منظور از کلام الله چیه؟ خوب دقت بفرمایید. من البته امشب یک نکته جدیدی که بعضی از علما و مشایخ ما ذکر کردند اون را خدمت شما عرض بکنم. اون اینه که تورات، انجیل، بقیه کتابهای آسمانی غیر از قرآن، هیچ یک از اینها کلام الله نیستند. اینها همه کتب الله هستند، کتاب الله هستند، کتاب خدا هستند، یعنی خداوند دستور داده نوشتند، کتاب الهی هستند. کلام الهی که خداوند خودش بفرماید، تعبیر الله باشد، نیستند، مراد الله هستند. ملائکه نوشتن، دیگه ماموران نوشتن، خلاصه نوشته شده، اینا کتاب الله به اینها گفته میشه. این مطلب را از مشایخ بزرگان ما مثل حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت الله علیه در کتاب خودشون براهین قاسمیه نوشتند، و همچنین شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله در اون حاشیه ترجمه قرآنی که دارند اونجا نوشتند که کلام الله فقط قرآنه. کلام الله فقط چیه؟ قرآنه. هر جا نگاه بکنید به تورات، به انجیل، کتاب الله گفته شده، کتاب گفته شده. خب فقط اینجا کلام الله آمده. بعضی میگویند که مجازن بهش کلام الله گفتند، حقیقتا کلام الله نیست. بعضی میگن نه، منظور از این کلام الله اون کلام الهی هست که در کوه طور خدای عزوجل با یهودی ها کلام فرمود که تورات کتاب من است، اون کلام هست، کلام خدا. اینا آمده همون کلام خدا را چی کردند؟ تحریف کردند. همه را نگفتن، گفتن خداوند فرموده کتاب مال من است، اما میتونید عمل نکنید، اختیار دارید. پس اونها خود کلام خدا را تحریف کردند که شنیده بودند، نه اینکه تورات اینجا مراد است. تحریف تورات بعداً میآید. تورات کتاب الله است، کلام خدا نیست. خب این مطلب را میخواستم عرض کنم. اما قرآن کلام الله است، این کلام عین کلام الهی است. الله میفرماد یا ایها الذین آمنوا یا عبادی یا ایها النبی یا ایها الرسول، این کلام خود خداست، یعنی تعبیرات هم مال الله عزوجل هستند. این ویژگی قرآن است، بقیه کتاب ها اینطور نیستند. خب این بزرگان ما این ادعا را دارند، دلایلی هم دارند که بعضی از دلایل را بنده عرض کردم. خب حال الله عزوجل درباره این قشر از یهودی ها چی میفرماید؟ افتطمعون ان یؤمنوا لکم،
آیا شما انتظار دارید، طمع دارید که اینها به شما ایمان بیاورند؟ و قد کان فریق منهم، در حالی که گروهی از همین یهود، از علما، از احبار و رهبان، از اینها یسمعون کلام الله، کلام خدا را میشنیدند، ثم یحرفونه، بعد آن را تحریف میکردند، از خود تغییر میدادند، من بعد ما عقلوه، بعد از این که او را فهمیدن، و هم یعلمون، اونها میدانستند، اونها میدانستند. ببینید، یعنی اون چی که خدای عزوجل فرموده بود اون را تحریف کردند، اون را تغییر دادند. اما بعضی میگن اینجا مجازن به تورات کلام الله گفته شده، علماء یهود، احبار و رهبان یهود تحریف کردند تورات را. چه تحریفه؟ تحریف بر دو نوع هست، یکی تحریف لفظی، یکی تحریف معنوی. الفاظ را هم تغییر میدادند که بعدن میاد، معانی را تغییر میدادند، یعنی اون مرادی که مراد الله عزوجل بود، بالخصوص در رابطه با مثلا صفات رسول الله، صفات پیامبر خاتم، اونها را تغییر میدادند. خب من یک نکته دیگه میخوام عرض بکنم. اون نکته این هست که به قول حضرت امام ولی الله دهلوی رحمه الله، تمام مریضی ها و خباثت هایی که یهودی ها دارند، نه یهودی ها، اون گروه های چارگانه گمراه که در قرآن آمده، 4 گروه گمراه در قرآن ذکرشون آمده، یهود، نصارا، مشرکین، منافقین. انحرافات و ضلالت ها و گمراهی های این 4 گروه امروز در میان مسلمانان متاسفانه هست. ما مسلمانان باید بیدار بشیم و با این انحرافات مبارزه بکنیم. حال قرآن مجید را هیچ کس جرأت نداره تحریف بکنه، تحریف لفظی. الفاظ قرآن را کسی پدرش جرأت نمیکنه الفاظ قرآن را عوض بکنه، اما تحریف معنوی بعضی ملاهای دین فروش کردند و میکنند. خیلی از آیات هستند که امشب فرصت کم، انشاءالله در یه فرصت دیگه عرض میکنم. به عنوان مثال، هر جا که خدای عزوجل فرموده من دون الله، غیر از خدا را عبادت نکنید، تحریف معنوی همینه. میگه منظور از من دون الله بت هست، بت را هر کسی که عبادت کنه شرک است. اما اگر دوستان خدا را کسی فریادی بزنه، کسی اونها را سجده‌ای بکنه، کسی طوافی بکنه، این اشکالی نداره. این تحریف قرآنه. مگه معنی من دون الله بته؟ کی گفته؟ در کدوم زبان است؟ لذا این نوع تحریف، یعنی الفاظ را جابجا نمیکنه، معنا را طوری معنا میکنه که چی از اون میخواد برداشته بر اساس همون عقیده خودش بگیره. خب الله عزوجل میفرماید کلام الله را تحریف کردند بعد از این که فهمیدند، و هم یعلمون، و اونها میدانستند. خب این تذکره احبار و رهبان یهود. هر گروه دوم کی بودن؟ منافقین یهود. ببین منافقان یهود می آمدن با مسلمانان به ظاهر می گفتن ما مسلمانیم، و بعد به مسلمانان می گفتن که در تورات ما درباره رسول الله، اوصاف رسول الله ذکر شده، اون آیات را ذکر می کردن. این آیات را که ذکر می کردن، بعداً می رفتن پیش اون اساتید خودشون، پیش رؤسای خودشون، اونا اینها را سرزنش می کردن. شما چرا گفتید؟ فردا همین مسلمانان بر علیه شما حجت می گیرند، فردا همین حرف خود شما را دلیل می گیرند روز قیامت. یعنی همین که از دهنشون در می رفت بعضی چیزها و بعضی حقایق را می گفتند، بعض پشت سر اون بزرگترهایشون چی می کردند؟ ملامت می کردند. الله می فرماید و اذا لقوا الذین آمنوا، جماعت دوم منافقین یهود، هرگاه ملاقات می کردن با کسانی که ایمان آوردن، قالوا آمنا، می گفتن ما ایمان آوردیم. و اذا خلا بعضهم الى بعض،
وقتی که خلوت میکردن بعضی به پیش بعضی دیگر، یعنی منافقین خلوت میکردن با علمای یهود. علمای یهود چی میگفتن؟ قالوا اتحدثونهم، آیا شما بیان میکنید برای این مسلمانان بما فتح الله علیکم، آن چیزی را که خدا بر شما گشوده، یعنی برای شما بیان کرده. فتح به معنی بیان کردن و ظاهر کردن. اون چیزی که خدا برای شما بیان کرده، برای شما ظاهر کرده، اون را چرا برای مسلمانان بیان میکنید؟ لیحاجوکم به عند ربکم، تا که لام عاقبت است، تا که به وسیله همین دلیل شما بر علیه شما حجت بگیرند، با شما چی بکنند؟ با شما بحث بکنند، بر علیه شما دلیل بگیرند نزد ربتون، در دنیا یا در آخرت. منظور چیه؟ میگفتند که تخبرون المؤمنین، شما رفتی به مسلمانان خبر دادید به ما بین الله لکم خاصتا، اون چیزی که خدا برای شما گفته، من نعت نبیه محمد صلی الله علیه وسلم، نعت و تعریف پیغمبر را تو کتاب تورات، شما چرا برای مسلمانان رفتی گفتید؟ از این ناراحت بودن، ملامت میکردن منافقین را. افلا تعقلون، آیا شما عقل ندارید که همین حرف شما را بر علیه خود شما حجت میگیرند، بر علیه خود شما دلیل میگیرند؟ الله عزوجل میفرماید احمقهای یهود، کودنها، شما که نگویید، خدا که میگه به اینها، خدا همه چیز را میداند. الله میفرماید اولا یعلمون، آیا این حماقت یهود است، آیا این یهودی ها نمیدانند ان الله یعلم ما یسرون و ما یعلنون، همانا الله میداند آن چیزی که اینها مخفی کردند و آن چیزی که علنی کردند. هر چیزی که مخفی میکنند هم خدا میدونه، هر چیزی که علنی میکنند هم خدا میدونه، همه را برای بندگان خودش خدا تعریف میکنه، بیان میکنه، اونها 100 جا کتمان بکنند. بالاخره این ذکر گروه دوم بود، گروه منافقین. و منهم امیون، گروه سوم، ذکر گروه سوم، عامه یهود. عامه همون جهلا، عوام، اینهایی که هیچ چیزی نداشتند و نمیدانستند بغیر از یک سری تخیلات، تخیلاتی بودند، نه ایمان میاره، نه عمل میکنه، نه نماز میخونه، نه جلوی خدا سجده میکنه، خم میشه و بعد آرزو داره که بخشیده میشم، ما از اولاد پیامبرانیم، ما از مقربان خداییم. لذا این تصور، این تخیل، اینا عوام به اونها اینو فهمونده بودند. البته ملاها اونها رو فریب داده بودند، تو گوششون خونده بودند. خوب دقت بفرمایید، بعضی از عوام ما را هم همینطور فریب دادند. بعضی از مردم را میگم نماز بخون، میگه مولوی صاحب اصل دل پاک باشه خدا میبخشه. کی بهت گفته؟ خدا هر جا تو قرآن حداقل 80 بار دستور داده که نماز بخونید، نماز بخونید. شما از کجا آوردید دلت پاک باشه؟ لذا بعضی مردم فریب خورده هستند، خودشون را خودشون گول میزنند. به این عوام یهود چی گفته بودند؟ گفته بودند که اگر گفته بودند شما همه شما بخشیده میشید چون شما پیغمبرزاده ها هستید. ما یهودی ها به شرط اینکه یهودی باشیم ما تو آتش جهنم نمی سوزیم الا ایاما معدودات و قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدوده. آتش به ما نمی رسه، اصلا ما را نمی سوزنه مگر چند روزه، همون چند روزی که پدران ما اونجا گوساله پرستی کردن به اندازه همون 40 روز کمتر بیشتر ما را آتش نمی سوزه. لذا آتش بر ما حرامه. ما پیرو موسییم، ما پیرو هارونیم، ما پیرو این انبیاییم. اون وقت که در زمان انبیا بودید، انبیا را بدترین اذیتی ها می کردید، الان به نام اونها افتخار می کنید. یا مثلا گروه دیگر از یهودی ها که کی باشند؟ مسیحیان چطور عموم مردم خودشون را فریب می دهند؟ تو گاهی
میتونی بشنوید از این تلویزیون های ماهواره‌ای که تبلیغ میکنن، میگویند فرزند خدا با اعدامش خودش، با اینکه او را اعدام کردن، همه گناهان امت خودش را بخشید. علیاذ بالله. یعنی عیسی رفت اعدام شد، اعدام او کفاره تمام گناهان مسیحیان و پیروان عیسی شد. لذا میگه هر غلطی میکنی بکن، همون که عیسی اعدام شده بس برای تمام امت ما. لذا اینطور فریب دادن، این فریب دادن انسان را و این تخیلات، این امانی ها، یعنی تمناهای بیجا، انسان را بدبخت میکنه. الله میفرماید و منهم امیون لا یعلمون الکتاب، بعضی از اینها امی هستند، بی سواد هستند که کتاب را نمیدانند. لا یعلمون الکتاب یعنی تورات را نمیدانند، الا امانیه، مگر از تورات یک سری امانی یعنی اکاذیب، دروغ های به اینها گفته شده و داده شده، تحویل داده شده. امانیشون چیه؟ علامه اندلسی نوشته و امانیهم ان الله یعفو عنهم و یرحمهم، امانیشون اینه که خدا اونها را معاف میکند و بر اونها رحم میکند. ولا یؤاخذهم بخطایاهم، و اونها را به خاطر خطاهایشون نمیبخشد. چرا؟ و ان آباءهم الانبیاء یشفعون لهم، پدران اونها که از انبیاء باشند شفاعت میکنند. لذا این امانی هست. و این را خدمت شما عرض کنم که در این امت هم این نوع امانی ها هستن، این نوع تمناهای پوچ. بسیاری هستند که صوفی نما، صوفی اصلی نیستند. صوفی نما میگویند وقتی که شما مرید فلان شخص شدید، فلان بزرگ شدید، همین کافیه برای شما. اصلا اگر نماز نخونی، همین نسبت پیری و مریدی تو را نجات میده. خیلی افراد هستند که نماز نمیخونند، میگه ما همین ذکر میکنیم، یادی میکنیم، همین به ما بسه. یکی میگفت حتی با یکی از همین پیرهایی که در واقع دین مردم را ضایع میکنه، میگه من توی سفری بودم، هر وقت توی یک هتل بودیم، 5 وقت نماز، من میگفتم خلیفه صاحب، پیر صاحب نماز نمیخونی؟ گفت تو نمازت را بخون، تو با من کار داشته نباش، فقط تسبیح میگردوند. لذا اینها را فریب دادن، بیچاره های جاهل را. اینها را فریب دادن که همین نسبتی که تو داری، همین که مرید شدی بسته، دیگه تو نجات میابی. بعضی جوان ها از ما بیپرسند درسته اگر ما وارد فلان سلسله بشیم، هیچ عملی هم نکنیم، خدا ما را میبخشه؟ نه، خدا اگر به خاطر نسبت میبخشید، این یهودی ها را میبخشید که اینها تمام پیغمبرزاده هستند. عرض کردم فقط بین موسی و عیسی 4000 پیغمبر مفسرین میگه آمدند، همه اینها پیغمبرزادگان هستند. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ای فاطمه بنت محمد صلی الله علیه و سلم، خودت برای خودت فکری بکن، خودت را از عذاب خدا نجات بده، من نمیتونم کاری بکنم. وقتی که رسول الله برای دخترش نتونه کاری بکنه، پس کدوم پیر برای مریدش میتونه کاری بکنه؟ پس لذا نباید ما دنبال این امانی بریم، دنبال این مسائلی که ما را فریب بدن. باید هر یکی به ایمان خودش، به عمل خودش باید استقامت بکند، تا لحظات موت باید عمل بکند. الله می فرماید و منهم امیون لا یعلمون الکتاب، بعضی از اینها هستند امی هستند، یعنی بی سوادن، کتاب را نمیدانند، الا امانی، مگر یک سری اکاذیبی، یک سری دروغ‌های سر هم کردند و تحویلشون دادند. و اینهم الا یظنون، اینها نیستند مگر فقط ظن و گمان دارن، این تخیلاتی هست و بس. این 4 گروه شد، 3 گروه شد. گروه چهارم از ملاها، اونهایی که تورات را تو خونهشون می نویسند، پیش خودشون می نویسند، میارند از خود می نویسند، به مردم می گویند که این کتاب خداست. این همون تحریف لفظیه.
الله میفرماید فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم، ویل و هلاکت برای آنهایی که کتاب را با دستشون می نویسند، ثم یقولون هذا من عند الله، سپس میگویند این از جانب خداست، این از طرف خداست. چرا میخواد این کار را بکنند؟ لیشتروا به ثمنا قلیلا، تا که به وسیله این بخرند پول اندکی حاصل بکنند. فویل لهم مما کتبت ایدیهم، ویل و هلاکت برای اینها به سبب آنچه که دستهایشون نوشته، و ویل لهم مما یکسبون، و هلاکت برای اونها به سبب آنچه که کسب کردند. بسیاری هستند در زمان ما هم که از این نوع دروغ ها می بافند و دکانی برای درآمد درست می کنند. بعضی مردم هستند میگن اینجا خواب دیدیم، فلان بزرگ، فلان امامزاده، فلان بزرگوار اینجا دیشب آمد و گفت که اینجا یک قبه‌ای، یک اثری برای من درست کنید. مردم را میگه مردم اونجا یک بنایی درست میکنن، ساختمانی درست میکنند و این آقا خودش متولی و مجاور میشه، صندوقهای خیرات هم گذاشته میشه، فقط پول جمع میشه. لذا از این طریق میخواهید پول در بیارید، به قیمت اینکه ایمان مردم را خراب میکنید، عقیده مردم را. لذا اینها باید روز قیامت به خدای بزرگ پاسخگو باشند، به خدای عالم الغیب که از همه دروغهای اینها خبر دارد. و قالوا لن تمسنا النار، این جماعت پنجم است. آقازاده ها، پیغمبرزاده ها، کسانی که خودشون را اولاد اونها میدانستند. الله عز وجل میفرماید و قالوا لن تمسنا النار، آنها میگویند هرگز به ما آتش نمیرسد، آتش ما را نمیسوزاند، الا ایاما معدوده، مگر روزهای معدود مشخص. در حالی که الله میفرماید به صورت ابد و سرمد شما تو جهنم میسوزید. شما ایمان نمی آورید، شما هم شرک میکنید هم کفر. قل اتخذتم عند الله عهدا، آیا شما نزد خدا عهدی گرفتید، پیمانی، وعده مغفرت که فلن یخلف الله عهده، که هرگز خدا خلف و عهد نمی کند؟ آیا شما چنان عهدی گرفتید یا نه دارید دروغ می بافید؟ ام تقولون علی الله ما لا تعلمون، یا بر خدا میگویید آنچه که نمیدانید. الله عز وجل بعد از این قانون و ضابطه را بیان میفرماید. هم تخویف اخروی هست در این و هم بشارت هست در این قانون. بلا، الله میفرماید که اونطور نیست که شما میگویید، بلکه حقیقت اینه. چرا؟ من کسب سیئتا، به این قانون است. دار و مدار بر این نیست که از چه حسبی، از چه نسبی، از چه پشتی، اولاد کی هستی، اولاد پیغمبری، اولاد پیغمبر حضرت نوح داره تو سیل غرق میشه، تو طوفان غرق میشه، پدر ابراهیم به جهنم داره میره. لذا با پدر بودن و پسر بودن کار نداره. زن دوتا از پیامبران، دوتا از زنان پیامبران، زن لوط و زن نوح علیه السلام، الله عزوجل خواندیم که فرمود اینها به جهنم رفتند. لذا الله عزوجل میفرماید قانون اینه، زن کسی باشی، پسر کسی باشی، پدر کسی باشی، برادر کسی باشی، این به درد نمیخوره. عمل خودت چیه؟ بلا من کسب سیئتا، هر کسی که کسب کند سیئه ای را، بدی را، سیئه گفتن شرکن، کسی که شرکی را مرتکب بشه، و احاطت به خطیئته، و خطاهایش او را احاطه کرده باشه، یعنی گناه زیاد داره، جنایت زیاد داره، جرم زیاد داره، هر کسی باشه.
فاولئک اصحاب النار، پس این گروه اصحاب نار هستند، صاحبان آتشند. هم فیها خالدون، چند روز نه، همیشه در آتش جهنم می سوزند. اما بشارت، مژده. ببین ما اطراف رسول الله نگاه میکنیم، عموهای رسول الله ایمان نمی آورند، لعن و نفرین از خدا دریافت میکنند. تبت یدا ابی لهب و تب، ابو جهل، ابو لهب، عتبه، شیبه، اینا همه نسبت های نزدیک با رسول الله داشتند. اما سلمان که از ایران هست ایمان میاره، بلال از حبشه و اتیوپی هست، آفریقا هست، ایمان میاره، صهیب از روم هست، ایمان میاره. اینها به هر حال رضی الله عنهم و رضوا عنه میشوند. پس این قانونه. والذین آمنوا و عملوا الصالحات، آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام داده، هر کس باشند، اولئک اصحاب الجنه، اینها بهشتی اند، هم فیها خالدون، همیشه در اون بهشت ماندگارند. خب تمام شد. ما دو نکته که علامه آلوسی رحمه الله بیان فرموده، دو تا نکته لطیف بسیار جالب، اونها را من عرض می کنم. اول می فرماید خدای عزوجل فرمود والذین آمنوا و عملوا الصالحات، بین ایمان و عمل صالح واو آمد. واو حرف عطفه، عطف مغایرت میاره، معنیش اینه که ایمان غیر عمل صالح است. ایمان نام تصدیق قلبی است، این هم شرطه، عمل صالح هم شرطه. خب مطلب دیگر که بسیار جالب تر است اون اینه که خدا کنه شما بفهمید، میفرماید اونجا که بحث آتش است، بلا من کسب سیئتا، هر کسی که شرکی، گناهی و سیئه مرتکب بشه، کسب بکنه، فاولئک، فا آمد. فا میدونید که برای ترتیبه، یعنی این اصحاب النار آتش را مرتب کرده بر شرک. یعنی جزای شرک چیه؟ آتشه. اما اینجا که آمنو و عمل صالحات آورد، اینجا نگفت فاولئک، اینجا فرمود اولئک. یعنی اگر ما ایمان میاریم و عمل صالح انجام میدیم، در مقابل این جزای این بهشت نه، بهشت را خدا تفضلا میده، به ما فضل میفرماید. ایمان اگر آوردیم و اولئک و عمل صالح انجام دادیم، بهشت که به ما میرسه نتیجه ایمان و عمل صالح نیست، نتیجه فضل الله است، لطف الله است. به این خاطر اینجا فا نداره که بهشت را بر عمل صالح ما مرتب بکنه، اما اونجا فا داره. اونجا جهنم بله مرتب میشه بر شرک، اما کسی که به بهشت میره به لطف الله، به فضل الله، فضلا من ربک ذلك هو الفوز العظیم. الله عزوجل همه ما را مشمول فضل خودش بگرداند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله مولانا. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا محمد.
آیات گذشته بعد از اینکه انعامات و احسانات الهی بر بنی اسرائیل خوانده شد، اون آیاتی که بیانگر انعامات بود، سپس ذکر بعضی از مفاسد و خباثت های بنی اسرائیل در ادوار گذشته بود. آنان را هم خواندیم، چند تا از مفاسد اونها یادآوری شد و حال در این آیات که و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل شروع میشه، یادآوری بنی اسرائیلی های مخاطب در زمان آن حضرت صلی الله علیه و سلم به بعضی از میثاقها، به بعضی از پیمانهایی که اونها با خدا داشتند. اون پیمانها در تورات بودند و پیمان بسته بودند، اما بر مقتضای اون پیمانها عمل نمی کردند. الله عزوجل اون پیمانها را یادآوری می فرمایند. و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل، زمانی که ما پیمان گرفتیم از بنی اسرائیل، تشریح اون میثاق و توضیح اون میثاق و پیمان که اینها هم مربوط به حقوق الله بود و هم مربوط به حقوق العباد. اولین پیمان شرک نکردن، بر توحید و یکتاپرستی ماندن. لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسانا، اینکه غیر از خدای عزوجل هیچ کسی را عبادت نکنید شما. و دوم بالوالدین احسانا، ای احسنوا بالوالدین احسانا، با والدین، با پدر و مادر که بعد از خدای عزوجل منعم انسان هستند، احسان بکنند، نیکی بکنند و خوبی داشته باشند. و نه تنها با والدین، با تمام متعلقین و ذی القربا، با خویشاوندان و الیتاما، یتیمان و المساکین، مساکین و ناداران. و قولوا للناس حسنا، و با مردم برخورد حسنه داشته باشند، بگویید به مردم زیبا بگویید. یا ای قولا حسنا، قول زیبا، سخن زیبا در کلامتون، در گفتارتون، در کردارتون، در همه جا نیک و صادق باشید. این حقوق الله بود و حقوق العباد بود. و اقیموا الصلاة، این بخش اصلاح است، اصلاح نفس است. نماز را برپا بدارید. و آتوا الزکات، زکات بدهید. هم عبادت جانی هست، هم عبادت مالی هست. نماز تکبر را از انسان دور می کند، تواضع را در انسان ایجاد می کند که هر دو اخلاق انسان را اصلاح می کنند. و زکات هم بخل و حرص و تمام صفات رذیله را از انسان دور می کند و در انسان سخا به وجود می آورد. لذا هر یکی از اینها حکمت هایی داره، هر یکی از اینها خیراتی دارد. اما ثم تولیتم، این میثاق را ای بنی اسرائیل در تورات شما با خدای عزوجل داشتید. ثم تولیتم، سپس شما تولی کردید، شما پشت دادید، شما روی گردانی کردید. الا قلیلا منکم، مگر اندکی از شما. اندک اشاره به اون بنی اسرائیل مخلصی هست که آنها ایمان آوردند، همچون حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه و انصار او، شاگردان او و کسانی که از اطرافیان ایشون بودند. و انتم معرضون، برگشتید در حالی که اعراض کننده بودید، روی گردان بودید از عمل به این میثاقها، به این پیمانها.
خب این یک بخشی از میثاق هست که در رابطه با حقوق الله است و هم حقوق العباد، چه اخلاق باشد، چه عبادت باشد، چه صله رحمی و حق خویشاوندی باشد، در برگیرنده همه نوع بود. و یک میثاق دیگری که اینها هر روز اون را نقض می کردند و همه روزه اون را می شکستند، این بود که با هم دیگر درگیر نشوند. در این میثاق دوم که میخوانیم چند چیز هست، سه چیز. یکی این که همدیگر را نکشند، خون همدیگر را نریزند، همه به هر حال تحت لوای یک دین هستند، پرچم یک دین هستند و همه تعلیم یافتگان مکتب تورات هستند، لذا با همدیگر درگیر نشوند، همدیگر را نکشند. و دوم این که همدیگر را جلاوطن نکنند، تبعید نکنند از وطن و از خاک و سرزمین، عرض کنم که بیرون نکنند، اخراج نکنند. این دو بود. و سوم این بود که اگر برای کسی مشکل پیش آمد، کسی از اونها اسیر شد، به اسارتی گرفتار شد، پول خرج کنند و فدیه جمع بکنند تا اون اسیر آزاد بشه. حال بنی اسرائیل به یکی از اینها عمل میکردن، به دو تا دیگه عمل نمیکردن. افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، معنیش همینه. هر یکی از این دو قبیله قریظه و بنو نذیر، اینها حلیف بودند و پیمان داشتند با دو قبیله عرب، اوس و خزرج. قریظه با اوس و بنو نذیر با خزرجی ها. اوس و خزرج که با هم دیگه درگیر بودند در زمان قبل از اسلام، جاهلیت، از سالهای پیش. خب اینها هم حلیفشون بودند، هم پیمان بودند، خواهی نخواهی درگیر می شدند. لذا بنو قریظه با اوس، با بنو نذیر و با خزرج درگیر می شد. پس این دو گروه بنی اسرائیل در واقع با هم دیگه درگیر می شدند. جنگ بود، جنگ وقتی که بود حتما هم دیگر را می کشتند. پس تو اون جنگ هم دیگر را می کشتند، هم دیگر را تبعید می کردند، جلاوطن می کردند، از خانه و کاشانه بیرون می کردند اگر غالب می شدند. به این مواثیق، به این پیمانها توجه نمی کردند که ما در تورات عهد بستیم که با هم دیگر درگیر نشیم، هم دیگر رو نکشیم. اما گاهی یکی از اونها اسیر می شد، مثلا یک فردی از افراد بنو نذیر اسیر می شد در دست اوسی ها. خب باید پول جمع می کردن تا اسیر را آزاد کنند، فدیه می دادند. اون وقت رقبای اونها، دشمنان اونها که قریظه باشد، هم پول جمع می کردن. می گفتن که شما چرا برای دشمنتون پول جمع می کنید؟ می گفتن که ما در تورات وصیت شدیم که هرگاه کسی از ما اسیر شد برای آزادی او پول بدیم. خب حال به این دستور تورات عمل می کنید، به بقیه چرا عمل نمی کنید؟ مگر تورات نگفته بود هم دیگر را نکشید؟ مگر این پیمان را با خدا نبستید در تورات هم دیگر را بیرون نکنید؟ لذا الله می فرماید و اذ اخذنا میثاقکم لا تسفکون دماءکم، زمانی که ما پیمان شما گرفتیم که شما خون همدیگر را نریزید. لا تسفکون دماءکم ای لا یقتل بعضکم بعضا، همدیگر را نکشید. دوم، حکم دوم، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، و خودتون را خارج نکنید از دیارتان. ای لا یخرج بعضکم بعضا، همدیگر را بیرون نکنید. ثم اقررتم و انتم تشهدون، پس شما اقرار کردید به این نکته، به این مطلب، و شما گواه هم هستید که شما این پیمان را بستید، این تعهد را دادید.
اما بعدا به این پیمان و به این تعهد عمل نمی کنید. ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسکم، این شکستن حکم اول و پیمان اول است. سپس شما اینها، این موجودین، همدیگر را می کشید. چطور همدیگر را؟ تقتلون انفسکم ای یقتل بعضکم بعضا و تخرجون فریقا منکم من دیارهم، بیرون می کنید گروهی از خودتون را از دیارشان، از خانه و کاشانشان. ای یخرج بعضکم بعضا، یخرج بعضکم بعضا، بعضی از شما بعضی دیگرتون را خارج می کنید، بیرون بگیرید، تبعید می کنید، جلا می کنید. تظاهرون علیهم بالاثم والعدوان، این کیفیت عهدشکنی است که بر علیه اونها پشتیبانی می کنید، حمایت می کنید. خب قبیله اوس را، قبیله خزرج را بر علیه برادران دینی خودتون. امروز هم خیلی از مسلمان ها، بعضی کشورها با یکی از این قدرت ها حلیفه، بعضی دیگه با دیگری. گاهی به یک کشور مسلمانی اگر حمله میشه، خب اون حلیف هم از نظر مالی، از نظر امکانات او را حمایت میکنه. لذا این همین چیزی هست که متاسفانه یهودی ها انجام میدادند. لذا بر علیه همدیگر شما حمایت میکنی بالاثم والعدوان، به گناه و تعدی. اسم چون که حقوق الله را شما ضایع میکنید، تعدی حقوق العباد را ضایع میکنید. لذا همدیگر را از بین میبرید، همدیگر را بیرون میکنید. اما در اون حکم سوم که عرض کردم، اسیری اگر باشد برایش فدیه میدید برای آزادیش، اونجا به تعهد عمل میکنید. و این یأتوکم اسارا تفادوهم، اگر پیش شما اسیرانی می آید شما فدیه می دهید. و هو محرم علیکم، در حالی که حرام است بر شما. چی حرام است؟ اخراجهم، بیرون کردنشون، اسارت اونها. از همون ابتدا جنگ کردن و درگیر شدن و اسارت حرام است، اما برای اسیر پول می دهید، به این یکی عمل می کنید. این استفهام تقریری هست که معنایش اثبات همین طوره. افتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض، آیا ایمان دارید به بعضی از کتاب؟ مراد از کتاب تورات است و مراد از بعض بخش فدیهش هست. و تکفرون ببعض، به بخش دیگر از کتاب تورات شما کفر میکنید. بخش دیگرش یه قتل و اخراج بنویسید. بخش فدیهش را ایمان دارید، بخش قتل و اخراجش را ایمان ندارید. کسی که مؤمن به کتاب هست باید به تمام کتاب ایمان داشته باشه. مسلمان متاسفانه هم بعضی ها هستن که به بعضی از کتاب ایمان دارن، به بعضی از کتاب ایمان ندارن. مثلا بعضی از مسلمانان در بعد عبادات خب گویی که ایمان دارن، نماز میخونند، روزه میگیرند، اما در بعد معاملات نه، معاملاتشون ربوی هست، معاملاتشون مطابق دستور خدا نیست. یا بعضی مثلا در باب حقوق گویی ایمان ندارند، حقوق را رعایت نمی کنند، حق یتیم را رعایت نمی کنند، مالش را، میراثش را می خورند. نماز می خونه آقا ولی مال یتیم می خورد، نماز می خونه در میراث مال خواهر را می خورد. صف اول هم هست. ارث زن را اصلا بهش اهمیت نمیده. بعضی ها همینطور صاف صاف میگن این زنها را ما چطور بدیم خواهران خودمون را، در حالی که شوهرانشون بیگانه هستند، از فامیل ما نیستند. ما چطور زمین های پدریمون را به غیر فامیل بدیم، به غیر قوم بدیم؟ خواهرت را اون وقت به غیر فامیل دادی، باید سهمش را از زمین بدی، از قنات بدی، از باغ بدی، از همه چیز بدی.
لذا در بعد نماز میخونه، نماز آسانتره میگه، اما مال میراث بهش نمیده که این مال میراث سخت برش، یا مثلا زکات نمیده، نماز میخونه زکات نمیده، مال دادن سخت برش. این همون افتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض. یا مثلا بعضی از ارکان را، بعضی از احکام را انجام میده، حجاب را انجام نمیده، این نمیشه. مسلمان اگر مسلمان هم باید ادخلوا فی السلم کافه، به صورت کامل در اسلام داخل بشه، نه اینکه 50% مسلمان باشه 50% نباشه، در بعد عبادات باشه، در بعد معاملات نباشه، در بعد معاشرت نباشه، در بعد حقوق نباشه. کمال مسلمانی اینه که تمام احکام خدا را، دستورات الله را، چه در مسجد، چه در خانه، چه در بازار، چه در محیط بیرون، همه جا انسان انجام بده، مسلمان باشه. لذا الله عزوجل اینها را که سرزنش میفرماید، این تنها عادت یهود نیست، باید ما خودمون را هم بررسی بکنیم ما چطوریم. لذا الله میفرماید افتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض، آیا شما ایمان می آورید به بعض کتاب و کفر می کنید به بعضش؟ فما جزاء من یفعل ذلك منکم، نیست جزای کسی که این کار را انجام می دهد از شما، این کار را می کند، الا خزی فی الحیات الدنیا، مگر رسوایی در زندگی دنیا. هر کسی این کار را بکنه رسوا میشه، این در دنیاست، در دنیا عزت ازش گرفته میشه، در دنیا امنیت ازش گرفته میشه، در دنیا رفاه و آسایش ازش گرفته میشه، و در قیامت و یوم القیامت یردون الى اشد العذاب. خزی فی الحیات الدنیا می نویسید ثمره دنیویه، و یوم القیامت می نویسید ثمره اخرویه، و در روز قیامت برگردانده می شوند الى اشد العذاب، به سختترین عذاب. علامه علوسی نوشته المراد الخلود فی النار، سختترین عذاب چیه؟ خلود فی النار است. وما الله بغافل عما تعملون، خداوند غافل و بیخبر نیست از اعمال شما، از آنچه که شما انجام می دهید. اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. علت چرا این انسان ها، این افراد، این پیروان تورات و این بنی اسرائیل این گونه عمل می کنند؟ الله می فرماید در واقع خریداری حیات دنیا است. اینها زندگی دنیا را خریدند، آخرتشون را به باد دادند، آخرتشون را فروختند، یعنی زندگی خوب آخرت را فروختند، زندگی دنیا را گرفتند. هر چیزی که برای حیات دنیای اونها، برای رفاه اونها، برای جمع کردن پول و مال اونها به نفعشون باشه، همون میگیرند. معنیش اینه، یعنی بعضی ها هستن فقط به مادیات میاندیشند، به بعد رفاهی زندگی میاندیشند، اصلا به رفاه آخرت، به خیر و جزای خوب آخرت فکر نمی کنند. این عادت و این اخلاق یهود هست. مسلمان نباید اینطور باشه. متاسفانه از ما هم خیلی ها غافلیم، فقط به همین رفاه دنیا فکر می کنیم، به عیش و نوش دنیا فکر می کنیم، ذره به راحت آخرت فکر نمی کنیم که چیکار بکنیم اینجا، ولو اینکه تو این دنیا اذیت بشیم، تو این دنیا مال بدیم، تو این دنیا زکات بدیم، تو این دنیا مشقت تحمل بکنیم تا آخرتمون خوب بشه، اونجا رفاهی داشته باشیم، چرا به اون فکر نمی کنیم؟ لذا الله عزوجل
درباره این دسته از یهود پیمان شکن همین صفت را بیان می‌فرماید. مسلمان من و شما باید اینطور نباشیم. الله می‌فرماید اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخره، این افراد، این گروه، این کسانی هستند که خریداری کردن زندگی دنیا را به دلیل مخالفت با احکام شرعی در مقابل آخرت. اینها آخرت را نخواستن، دنیا را خواستن. الان تو دنیا هرچی دارن، اما در آخرت فلا یخفف عنهم العذاب، از آنان عذاب تخفیف نمیشه، عذاب کاسته نمیشه. ولا هم ینصرون، و آنان یاری نمیشه و نفی شفاعت قهری، هیچ کسی اونجا یاوریشون نیست. پیامبران که آبا و اجدادشون باشن نمیتونن برای اینهایی که اینگونه کفر کردن برای اینها کاری بکنند. ولقد آتینا موسی الكتاب وقفینا من بعده بالرسل وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس. خباست دیگر از خباست های یهود اینجا بیان میشه. الله عزوجل میفرماید که ما چون یهودی ها به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ایمان نداشتند. چرا ایمان نیاوردند؟ چون که مطابق میلشون نبود. اونها دلشون میخواست از خودشون باشه، از فامیل خودشون باشه. لذا در گذشته هم انبیایی که از بنی اسرائیل آمدند به بعضی ایمان آوردند، بعضی دیگر را ایمان نیاوردند، اونها را شهید کردند، اونها را کشتند. لذا معلوم میشه که هوای نفس است و بس، چیزی دیگه نیست. الله عزوجل اشاره میفرمه بعضی انبیا از خود بنی اسرائیل بودند، اونها را به اونها کفر کردن، مثل سیدنا عیسی علیه السلام قبولش نداشتند. بعضی دیگر را مثل سیدنا یحیی و زکریا شهید کردند، بعضی دیگر را تکذیب کردند. پس اینها در واقع بندگان هوای نفس هستند، هرچی که دلشون بخواد، دنبال واقعیت نیستند. لذا انکار رسول مکرم صلی الله علیه وسلم و کفر به پیغمبر عزیز اسلام بر اساس چی هست؟ بر اساس هوای نفس هست، بر اساس همون هوای نفس که در گذشته نسبت به پیامبران خودشون حتی اعمال کردن. لذا الله می فرماید ولقد آتینا موسی الکتاب، همانا ما دادیم به موسی علیه السلام کتاب را. وقفینا من بعده بالرسل، قفینا بمعنی اتبعنا، پشت سر فرستادیم بعد از موسی رسول دیگر. عرض کردم 4000 نبی و پیغمبر بین موسی و عیسی بود. و آتینا عیسی ابن مریم البینات، و در خاتمه سلسله انبیاء بنی اسرائیل ما دادیم به عیسی ابن مریم. عیسی ابن مریم، هر جا خدا میفرماید ابن مریم، تا بدونید ابن الله غلطه. هیچ پیغمبری اسم پدرش ذکر نشده. موسی ابن عمران نگفتند، یحیی ابن زکریا نگفتند، اسحاق ابن ابراهیم نگفتند، یعقوب ابن اسحاق نگفتند. اما عیسی ابن مریم هر جا میفرماید معنیش اینه که ابن مریم است، اله نیست، از شکم مریم زایده شده، ولو اینکه بدون پدر بوده ابن مریم هست. لذا ابن مریم هر جا قرآن میگه این نفی الوهیت است در واقع و اشاره به بشریت است. و آتینا عیسی ابن مریم البینات، و ما دادیم به عیسی ابن مریم دلائل را، معجزات را. چه معجزاتی؟ و ایدناه بروح القدس، و او را ما تایید، اینم نفی الوهیت، ما تقویتش کردیم، ما تاییدش کردیم با روح القدس، با جبرائیل. یعنی نیاز داشت به کمک.
اله مگه نیاز داره به تایید؟ نداره اله. حال از شما میپرسیم ای بنی اسرائیل، ای مخاطبین قرآن از یهود و بنی اسرائیل، افکلما جاءکم رسول، آیا هرگاه بیاید پیش شما رسولی، رسول بما لا تهوى انفسکم، با آن چیزی که دل شما نخواهد، یعنی مطابق هوای نفس شما نباشد، استکبرتم، چنین رسولی که یعنی مطابق میل شما نباشد و بیاید شما استکبار میکنید. ای استکبرتم عن الایمان به، عن الایمان به را پایینش بنویسید، از ایمان آوردن به اون پیغمبر استکبار میکنید. ببین نتیجه استکبار چی میشه؟ ففریقا کذبتم و فریقا تقتلون، یک گروه از شما یک گروهی را تکذیب میکنید و یک گروه دیگر را میکشید، شهید میکنید. چنانچه در رابطه با همه انبیاء بنی اسرائیل همین کار را کردند، گروهی را شهید کردند، گروهی را تکذیب کردند، توهین کردند، کفر کردند. پس معلوم میشه که شما بندگان هوای نفس هستید، بردگان خواهشات خودتون هستید، بندگان الله نیستید. و ببینید نسبت به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اونا چی گفتن؟ و قالوا قلوبنا غلف، به صورت افتخار گفتن، قالوا افتخارا، گفتن دلهای ما غلف. غلف جمع اغلف هست. اغلف به معنی اینکه در پرده، در غلاف، معنیش اینه که دلهای ما در غلاف هست، یعنی دلهای ما برای سخنان شما باز نمیشه. ابن عباس میگه قلوبنا ممتلئه لا تحتاج الى محمد، دل ما پره، معنیش اینه که بعضی میگه این گوش من پره، حرف شما را اصلا قبول نمیکنه. اینا گفتن دلهای ما دیگه در غلاف است، گویا پر هست و صحبت شما را دیگه، برای صحبت شما جایی تو دل ما نیست، یعنی پذیرش نیست، آمادگی برای پذیرش نیست. الله میفرماید بحث غلاف نیست، بحث چیزی دیگه هست. چیه؟ بل لعنهم الله بکفرهم، این رد است به آنچه که گفتن، بلکه الله اونها را لعنت فرموده، یعنی از رحمت خدا فاصله دارند. تو این دل ایمان دیگه جایی نداره، تو این دل هدایت جایی نداره. بل لعنهم الله بکفرهم، به سبب کفرشان. فقلیلا ما یؤمنون، بسیار اندک هست آنچه که ایمان می آورند. قلیلا مفعول مطلق قله هست، قل قلیلا ما هم اضافی هست برای مبالغه و معنی قلیلا یعنی خیلی خیلی کم اینها ایمان میارن. اونی که کم ایمان میآورند که همونها مثل عبدالله ابن سلام و امثاله، همونها ایمان میان، بقیه نه. و بعضی گفته اینجا قلیلا عرض کنم که به معنی عدم هست، یعنی به دلیل ملعون شدن و مقهور شدن قلیلا ما یؤمنون، اصلا ایمان نمی آورند. معناه لا یؤمنون اصلا، لا قلیلا ولا کثیرا، تفسیر کبیر نوشته، دلهای همین ها. پس ببینید اینها به این دلیل به محمد صلی الله علیه و سلم ایمان نمی آورند، در حالی که در آینده میفرماید در گذشته برای هم نوعان خودشان، هم کیشان خودشان، برای بقیه مردم تعریف می کردند که محمد خاتم می آید. ولما جاءهم کتاب من عند الله، زمانی که آمد پیش آنان کتابی از جانب الله، مراد از کتاب نیست قرآن، در حالی که ببین وصف اول کتاب من عند الله هست و تنوین کتاب للتعظیم است، کتاب عظیم من عند الله، کتاب بزرگ عالی شأنی از جانب خدا آمد. وصف دوم
مصدق لما معهم، این کتاب با کتاب اونها در تناقض نیست، این کتاب تصدیق کننده آنچه هست که با اونهاست، یعنی کتاب اونهاست، تورات است. این وصف سوم. و کانوا من قبل یستفتحون علی الذین کفروا، و همین یهود بودند قبل از این، در حالی که بودند یستفتحون علی الذین کفروا. یستفتحون را دو ترجمه میکنم. یک ترجمه که بعضی از مفسرین ذکر کردند، یستفتحون به معنی طلب فتح، یعنی قبل از این بر علیه کفار طلب فتح می کردند. چطور طلب فتح می کردند؟ بعضی ها که معتقد به این نوع توسل هستند، نه اون توسل به معنی اغاثه، استغاثه از قبور، استغاثه از مردگان، اون را که هیچ که قبول نداره. بعضی میگویند که منظور این توسل است که میگفتند خدایا به طفیل این پیغمبر خاتم که میآید ما را اینجا پیروز بگردان، به خاطر اون پیغمبر ما را فتح بده. قبل از این حتی تو جنگ های خودشون بر علیه دشمنان به نام اون پیغمبر خاتم چی میکردن؟ طلب فتح میکردن. اما شیخ ما رحمه الله میفرماید که یستفتحون به اون معنا نیست. فتح ما قبلا خواندیم به معنای بیان کردن است، در درس دیروز خواندیم اتحدثونهم بما فتح الله علیکم. یهودی ها هم دیگر را ملامت میکردن، میگفتن شما با این مسلمانان میگویید بما فتح الله علیکم ای بما بین الله علیکم، اون چیزی که خدا برای شما در تورات بیان کرده. پس فتح به معنی چی است؟ بیان است. بنابراین اتحدثونهم بما فتح الله علیکم معنیش چیه؟ یستفتحون به معنیش چیه؟ یعنی قبل از بعثت رسول الله همین یهودی ها برای بقیه مردم یستفتحون یعنی بیان میکردند. چی میگفتند؟ میگفتند چنین پیغمبری میاد ای مردم، پیغمبری که در آخر زمان میاد، اون پیغمبر میاد تو همین شهر مدینه میاد، تو همین یثرب میاد. پس وکانوا من قبل یستفتحون، یستفتحون به معنای یبینون، به معنای بیان کردن هست. و این تفسیری که شیخ رحمه الله این را انتخاب کردند، این یکی اینه که در این نوع توسلی که حتی اختلافی هست هم بحثش نمیاد، و دوم این که بسیاری از اجله مفسرین همینو نوشتند. چنانچه علامه اندلسی در بحر المحیط و علامه آلوسی در روح المعانی همینو نوشتند. ای یعرفون المشرکین ان نبیا یبعث منهم وقد قرب زمانه. این یستفتحون به معنی چی است؟ بیان کردن است. اتحدثونهم بما فتح الله، بما فتح الله بما بین الله. پس همین یهود قبل از بعثت رسول الله در همین مدینه می گفتند، یستفتحون می گفتند، بیان می کردند بر کفار یعنی بر مشرکین، برای اونها تعریف می کردند که چنین پیغمبری خواهد آمد. خب خودتون تا دیروز می گفتی پیغمبر میاد، الان که پیغمبر آمد کفر می کنید. لذا الله می فرماید فلما جاءهم، حال این اعتقاد بعد از بعثت، قبل از بعثت بهش ایمان داشتن، قبل از بعثت قبولش داشتن. فلما جاءهم، زمانی که آمد پیغمبری که ما عرفو آنچه که آن را شناختند، کفروا به، به آن کفر کردند. ای ستر الحق عنادا، عنادا حق را اینها پوشیدند. فلعنت الله علی الکافرین، این ثمره هست، این نتیجه هست. پس لعنت خدا بر چنین کافرینی که آشکارا کفر کردند. بئس ما اشتروا به انفسهم،
اینها در واقع به گفته قرآن مجید یه معامله کردند. این معامله چیه؟ اینه که قرآن میگه بسیار معامله بدی انجام دادن. بئس ما، فعل ذم است، بسیار بد است آنچه که معامله کردن. اشتروا بهی، اینجا اشترا به معنی باعو هست، فروختند به وسیله آن خودشون را، یعنی نفسشون را، جانشون را فروختند. و چی را خریدند؟ ان یکفروا بما انزل الله، این مخصوص به ذم هست. بسیار بد است آنچه که کردند، فروختند و خودشون را در مقابل اینکه ان یکفروا بما انزل الله، اینکه کفر کردن به قرآن خدا. بغیان چرا؟ این سبب است، مفعول له هم هست. اشترا بغیان، این معامله را کرده از روی ظلم یا از روی حسادت. بغیان ای حسدن. تفسیر کبیر امام رازی رحمه الله این آیه را اینطور تفسیر کرده که انهم ظنوا ان هذا الفضل العظیم بالنبوة المنتظره يحصل في قومهم. اینها قبلا فکر میکردند که این فضل عظیم به نبوتی که در انتظارش بودند حاصل میشه در قوم خودشون. یعنی فکر میکردند که از میان قوم خودشون این نبی مبعوث میشه. فلما وجدوه فی العرب، زمانی که دیدن که این نبی در عرب مبعوث شد، حملهم ذلك علی البغی والحسد. این مسئله، این که از میان عرب شد، این اونها را تحریک کرد، باعث شد که چیکار بکنند؟ حسادت بکنند، ظلم بکنند، ایمان نیاورند. پس در واقع معامله بدی کردند که کفر کردند به ما انزل الله به خاطر حسادت. حسادت از چی؟ حسادت از این که ان ينزل الله من فضله على من يشاء. حسادت از این که خداوند نازل می فرماید از فضلت بر هر کسی که بخواد از بندگانش، یعنی بر محمد صلی الله علیه وسلم. از این حسادت داشتن که چرا بر محمد، چرا بر فردی از عرب، از قریش، چرا از ما نه؟ به این حسادت کردن و الا شناختن این همون پیغمبر موعود است. لذا دو اثر بر این کفرشان مرتب میشه، یکی در دنیا، یکی در آخرت. اول ثمره دنیوی، الله می فرماید فباؤوا بغضب علی غضب، پس اینها رجوع کردن به غضبی بر غضبی. حال مواجه شدن به خشم و غضب الله، از قبل مواجه بودند. غضب قبلی چی بود؟ شرک و گوساله پرستی بود. غضب جدید کفر محمد صلی الله علیه وسلم بود. پس رجوع کردند، یعنی مواجه شدند از سوی خدا به غضبی که خداوند در اونها غضب کرد. غضب کرد به خاطر چی؟ به خاطر انکار محمد صلی الله علیه وسلم. علی غضب، بر غضبی که از قبل داشتند. از قبل داشتن چی بود؟ انکار توحید و انجام گوساله پرستی، یا بنویسید شرک و گوساله پرستی. پس از قبل ترک توحید داشتن، گوساله پرستی داشتند، اون یک غضب بود. حال این غضب جدید اضافه شد که چی؟ بر محمد کفر کردن. این در دنیا غضب بر غضب. در آخرت ثمره اخرویه وللکافرین عذاب مهین، برای چنین کافرین عذاب ذلتباری هست. خب اینها الان عنادشون به جای رسید که و اذا قیل لهم آمنوا بما انزل الله، هرگاه به اینها گفته می شد ایمان بیاورید به آن قرآنی که الله نازل فرموده، اونها چی گفتن؟ قالوا نؤمن بما انزل علينا ويكفرون بما وراءه.
میگفتن ما ایمان داریم به اون چیزی که بر خود ما نازل شده به واسطه موسی، یعنی به تورات، و کفر میکنیم به ماوراء تورات، غیر تورات را قبول نداریم. در حالی که وهو الحق مصدقا لما معهم، این قرآن حق است، تصدیق کننده تورات است که با اونهاست. این هم ضد تورات نیست، بر علیه تورات نیست، مؤید تورات است. خب حال الله عزوجل میفرماید شما به تورات ایمان میآورید؟ آیا در تورات نوشته بود انبیای خدا را بکشید؟ مگر همین انبیایی که بعد از موسی مبعوث شدند شما به بعضی اونها کفر کردید، بعضی ها را شهید کردید، اونها مگر مبلغ تورات نبودند؟ چون که اینو شما باید بدونید که بعد از موسی علیه السلام هر چی که پیغمبر مبعوث شدند بر همون شریعت موسی و بر کتاب موسی، همه انبیا تا عیسی علیه السلام همه انبیا آمدند در میان بنی اسرائیل تبلیغ کردند، احکامشون همون تورات بود، کتاب دیگری نیاورده بودند، شریعتشون شریعت موسوی بود. پس شما اگر فقط تورات را قبول دارید، این انبیایی که آمدن تورات را تبلیغ کردند، عامل بر تورات بودند، چرا اونها را شهید کردید؟ چرا اونها را تکذیب کردید؟ معلوم میشه شما دروغ میگید. لذا الله میفرماید قل فلم تقتلون انبیاء الله من قبل ان کنتم مؤمنین، پس چرا شما کشتید انبیاء الهی را؟ میکشید، کشتن دیگه قبل از این. اگر شما مؤمن به تورات هستید، اگر مؤمن به تورات هستید، خب اونا هم مبلغان تورات بودند، اونا هم تبلیغ کنندگان تورات، اونا را چرا شهید کردید؟ و همچنین رد دیگر، چند رد میفرماید. اولا الله عزوجل میفرماید اینا قرآن را قبول ندارن در حالی که وهو الحق، این رد اول است. دوم مصدقا لما معهم، این رد دوم است، بنویسی رد دوم. سوم قل فلم تقتلون انبیاء الله، این رد چهارم است، رد سخن اونها. پنجم چهارم ببخشید، ولقد جاءکم موسی بالبینات، اون رد سوم، این رد چهارم. همون تورات را میگیم ما ایمان به تورات میاریم، مگر موسی علیه السلام با دلائل و با معجزات و با تورات نیامد؟ چرا شما در همون زمان تورات گوساله پرستی کردید؟ معلوم میشه شما دروغ میگید، شما بندگان هوای نفس هستید. ولقد جاءکم موسی بالبینات، همانا موسی علیه السلام پیش شما آمد با دلائل و معجزات. ثم اتخذتم العجل من بعده، سپس شما گوساله را گرفتید الهن، گوساله را به عنوان اله گرفتید من بعده، بعد از مجیء موسی، بعد از آمدن موسی. و انتم ظالمون، شما واقعا ظالم بود، ظلم بزرگی کردید. اینجا شرک کردن، شرک ظلمه. چرا؟ چون عبادت مالکی مال الله هست، شما عبادت را در غیر محلش انجام دادید، برای گوساله انجام دادید، برای عجل انجام دادید. الظالمون ای الواضعون العبادة فی غیر محلها، عبادت را در غیر محلش انجام دادید. پس اگر شما نؤمن بما انزل علینا هست، در همون ما انزل علینا چرا به گوساله پرستی پرداختید؟ این رد چهارمیشون بود. و اذ اخذنا میثاقکم، این رد پنجم است. شما راست میگویید، شما فقط به تورات عمل میکنید. خود تورات را موسی علیه السلام آورد، 70 نفر از نخبگان شما هم گواهی داد که تورات کتابشون خداست، برای شما فرستاده شده. چرا بعد از اون هم عمل نکردید که خدای عزوجل تور را بر شما آورد، کوه تور را، و گفت میزنم به سر شما. شما پس همه این ادعای تو خالی هست، بلوف هست، دروغ میگید.
شما به تورات هم عمل نمی کنید، به ما انزل علینا هم عمل نمی کنید. لذا این رد پنجم است. الله می فرماید و اذ اخذنا میثاقکم، زمانی که ما گرفتیم پیمان شما را، و رفعنا فوقکم الطور، و بالای سر شما بلند کردیم کوه طور را. و چی گفتیم؟ خذوا ما آتیناکم، بگیرید آنچه که ما به شما دادیم، بالاعتقاد والعمل بنویسید، هم با اعتقاد بگیرید و هم با عمل، بقوت، با قوت و همت. واسمعوا، از ته دل گوش کنید پیام خدا را. اما اونجا این بنی اسرائیل چی گفتن؟ قالوا سمعنا و عصینا، آنجا گفتن گوش کردیم، اما این را به لسان الحال گفتن یا به لسانهم گفتند. و عصینا، اما نافرمانی کردیم، این را به قلوبهم گفتن، بالعمل گفتند. با زبان گفتن گوش میکنیم، اما عملا گفتن ما نافرمانی میکنیم. پس ببینید، شما که میگویید ما به ما انزل علینا عمل میکنیم، دروغه. این 5 دلیل بود که شما به ما انزل علیکم، به تورات هم عمل نکردید. حال علت این همه کفر چیه؟ قرآن را که حق است، مصدقا لما معهم هست، بی قرآن ایمان نیاوردن، میگفتن به تورات. خب همون تورات، در زمان تورات انبیایی که تبلیغ تورات کردن اونا را کشتند. خود موسی علیه السلام رفت تورات را بیاری، اینا گوساله پرستی کردن. بعد از اینکه تورات آمد هم به تورات عمل نکردن که کوه را آوردن بر سر اونها قرار دادن. پس اینا دنبال چی هستند؟ الله می فرماید و اشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم. اصلش اینه که اینها در دل اینها محبت گوساله قرار داده شده. اشربو به معنای از کنم که نوشیدن و نوشیده شدن هست، ولی منظور اینجا چی هست؟ محبت، قرار گرفتن محبت در دلهایشان به سبب کفرشان، به سبب کفرشان به توحید. این علت العله هست. منظور اینه که کما یتداخل الصبغ الثوب و الشراب اعماق البدن، همون گونه که رنگ را میریزند تو پارچه، تمام اجزای پارچه را رنگ میگیرد. میبینید تمام پارچه یکسان رنگ میگیرد و رنگ برمیدارد. پارچه سفیدی هست، رنگ آبی شما تو آب میریزید و پارچه را تو آب میزنید، تمام پارچه به هر حال هماهنگ آبی میشه. همچنین شرابی، شربتی، آبی که انسان می نوشد، تمام اعماق بدن را، تمام رگها را و در تمام اجزا آب میره. پس اینجا هم کلمه شرب به کار برده شده، یعنی تمام بخش های دل اینها محبت گوساله چی شده؟ جای گرفته. پس ایمان شما به تورات نیست، ایمان شما به گوساله هست. قل بئس ما یأمرکم به ایمانکم ان کنتم مؤمنین. اگر شما مؤمنین هستی، به زعمکم زیر این کنتم مؤمنین بنویسید. اگر به گمان خودتون مؤمن هستید، این ایمان به چیز بدی شما را امر می کند. این ایمان شما را نمیگه به تورات عمل کنید، این ایمان نمیذاره به قرآن عمل کنید، این ایمان میگه انبیا را بکشید، این ایمان میگه گوساله بپرستید. بئس ما یأمرکم، این رد است علی ابلغ وجه، بهترین صورت. پس شما بلوف نزنید که ما به تورات ایمان میاریم. نه، شما به تورات ایمان ندارید، شما به گوساله ایمان دارید، شما گوساله پرستید. قل بئس ما یأمرکم به ایمانکم ان کنتم مؤمنین. قل ان کانت لکم الدار الاخره. بعد از دلائل نوبت به مباهله میرسد. لذا اونها قبول نداشتن. حال الله میفرماد به اینها اعلام بکن، اگر واقعا اونطور که شما میگید مؤمن واقعی هستید، دوستدار خدا و محبوب خدا هستید،
بهشت مال شما هست. چون میگفتن لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى لن تمسنا النار الا ایاما معدوده نحن ابناء الله و احباؤه. از این شعارها میدادن. پس اگر بهشت مال شماست، شما ابناء الله و مقربان خدا هستید، بیایید و از خدا موت بخواید که زودتر برید به بهشت، زودتر برید به بهشت، موت بخواهید. و بعضی از مفسران میگن نه این مباهله هست، بیاییم موت بخواهیم برای هر کسی که بر باطل است. چون که اگر شما نمی ترسید از مرگ نباید بترسید، چون شما معتقد شما که بمیرید به بهشت میرید، چرا از بهشت میترسید؟ لذا الله می فرماید قل ان كانت لكم الدار الاخره عند الله. بعد اعلام مباهله بعد از رد 5 چیز که حرف اونها را رد کرد. بگو اگر برای شما هست دار آخرت نزد خدا خالصتا، فقط مال شماست، من دون الناس، بغیر از مردم، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، مرگ را تمنا کنید اگر صادق هستید. فتمنوا الموت لتدخلوا الجنه، مرگ بخواید تا برید به بهشت، زودتر شرفیاب بشید به بهشت. بعضی اینو گفتن که مرگ را برای خودتون بخواید، بعضی گفتن نه این اعلام مباهله است. علامه قرطبی گفته فتمنوا الموت ای ادعوا بالموت على الكاذب من الفریقین. مرگ بخواید برای چه کسی بخواید؟ از ما دو گروه هر کسی دروغ میگه برای اون مرگ بخواید. والمراد منه المباهله، مراد از این مرگ خواستن چی است؟ مباهله است. کما صح عن ابن عباس و غیره من السلف، از ابن عباس و بقیه سلف این منقول است. جامع البیان قرطبی. حال الله عزوجل پیشگویی میفرماید اینها اصلا مرگ نمیخواهند، چون عمل کردی ندارند. ببینید کسی که آخرتش را خراب کرده او از مرگ میترسد، کسی که برای آخرت چیزی در چنته ندارد او از مرگ بیمناک هست، از مرگ فراری هست. کسی از مرگ نمی ترسد که برای آخرتش خیلی امیدوار است، برای آخرت خیلی ذخیره کرده. معروف است میگویند که یکی از خلفای یا اموی بود یا عباسی، در زمانی که صحابه از دنیا رفته بودند و تک و توکی مانده بودند، برای زیارت به مدینه منوره رفت، حج رفت و بعدم به مدینه رفت. اونجا در مدینه گفت که آیا کسی از یاران و اصحاب رسول الله حیات نداره، زنده نیست که ما خدمتشون برسیم؟ گفتن فلان صحابی هست، صحابی کهن سالی بود. بلند شد و رفت خدمت این صحابی، بالاخره ملاقات کرد و بعد از ملاقات گفت که یک سوالی هست، معمایی هست، برای من شما جواب بدید. اون اینه که علتش چیه که شما اصحاب و یاران رسول الله از مرگ نمیترسیدید؟ ما میترسیم، ما مردم این زمان خیلی میترسیم. اون صحابی گفت علتش اینه که اصحاب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دنیایشون را آباد نکردند، دنیایشون را ویران کردند، دنیایشون را خراب کردند و آخرتشون را آباد کردند. خب طبیعه هر کسی دوست داره از ویرانه، از خرابه بره به کجا؟ جایی که آباده هست، جایی که آباده. اما معامله شما برعکس مردمان این زمان، شما دنیا را خوب آراسته کردید، خوب زرق و برق دارید، خوب آباد کردید، برای آخرتتون هیچ کاری نکردید. مسلم طبیعی کی از یک آباده میره به طرف ویرانه؟ اینجا آباد، همه چیز رفاه، همه عرض کنم خوشی ها هست، اون طرف هیچ خبری نیست، هیچ عملی نکردیم. خب شما حق دارید که بترسید از مرگ، چون از این دنیای آباد چطور میرید به آخرتی که هیچی ندارید اونجا؟ پس مثال یهود همینه که اینها دنیا را اینقدر آباد کرده بودند، اینها مغازه داشتند، مغازه جمع‌آوری پول، از همین طریق
مرجعیت خودشون از طریق عرض کنم که دین از طریق تورات جمع کرده بودند، برای آخرت هیچی نکرده بودند. نسبت به انبیا کفر کردن، نسبت به عیسی کفر کردن، نسبت به محمد کفر کردن، خیلی از انبیا دیگر نسبت به اونها توهین کردن. لذا کجا می روند؟ به طرف ویرانه. لذا الله می فرماید ولن یتمنوه ابدا، هرگز تمنا نمی کنند اون آخرت را ابدا، بما قدمت ایدیهم، به سبب عمل کردشان، آنچه که پیشا پیش انجام دادند، دستهایشون انجام داده. والله علیم بالظالمین، الله عز و جل نسبت به این ظالمان خوب علیم است، خوب میدانه اینها را. و همچنین الله میفرماید ولتجدنهم احرص الناس، اینها مباهله به جای خود از همه بر حیات و بر زندگی حریص‌تر هستند، حتی مشرکین که اعتقاد به آخرت هیچ ندارند. اون کسی که اعتقاد به آخرت نداره اون باید دلش میخواست تو این دنیا خیلی زنده بمانه، ولی اونها اینقدر حریص نیستند که اینها هستند. الله میفرماید ولتجدنهم احرص الناس، البته اینها را میابید حریصترین مردم علی حیات، بر زندگی دنیا، حتی و من الذین اشرکوا، حتی از آنهایی که مشرک هستند، از مشرکین، یعنی از همه مردم حریصترین هستند، تخصیص بعد از تعمیم، بالخصوص از مشرکین. خب از مشرکین نباید حریص باشند، چون مشرکین آخرت را قبول ندارند، باید برای آخرت، برای دنیا خیلی حریص باشند. ولی نه، این یهودی که آخرت را قبول دارن هم از اونها هم حریص‌تر هستند. کیفیت حرص، یود احدهم بنفس کیفیت حرص، چقدر حریصند. یود احدهم لو یعمر 1000 سنه، دوست دارد یکی از همین یهود که عمر بکند 1000 سال، 1000 سال عمر داشته باشد. اما این حماقتشون است. 1000 سال که عمر داشته باشی بعد از جهنم نجات میابی؟ نه. و ما هو بمزحزه من العذاب ان یعمر، مزحزه یعنی دور کننده نیست. این یعنی این سن زیاد، این 1000 سال هو را ان یعمر بعد چی کرده؟ توضیح داده. نیست این دور کننده او از عذاب، ان یعمر، این که عمر بکند 1000 سال نه 10,000 سال عمر بکند، بعد از اینکه بمیرد باید بره به جهنم. والله بصیر بما یعملون، الله عز و جل خوب میداند به آنچه که آنها عمل میکنند. الله به اعمالشان آگاه است، مطلع است. خب پس این بخش که امروز خواندیم مورد خطاب یهود زمان رسول الله بودند که تمام میثاقها را، تمام پیمانها را شکستند. الله عزوجل پیمانها را یادآوری کردند. شما چه پیمانهایی بستید؟ نسبت به پیغمبر خاتم هم پیمان را شکستید، نسبت به خودتون هم شکستید، همدیگر را میکشید، همدیگر را جلاوطن میکنید و بالاخره به این قرآن ایمان نمی آورید. ادعای شما دروغ است که نؤمن بما انزل علینا، همه دروغه. شما عرض کنم که بنده هوای نفس هستید. اینها مشخص کردن تمام مریضی ها و تمام خباثت های اونها که در زمان پیغمبر بودن. حال از اینجا به بعد چند تا از شبهات یهود جواب داده میشه. یهود یک سری اشکالاتی مطرح میکردند که اونها را الله جواب میده. بعضی از یهودی ها میپرسیدند که خب چه کسی بر شما وحی میاره؟ از پیغمبر پرسیدن. یکی از ملاهای یهود بود به نام عبدالله ابن سوریا، بالصاد سوریا. این عبدالله ابن سوریا آمد پیش پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم، گفت که کدوم فرشته واسطه شما و خداست، رابط شما و خداست، بر شما وحی میاره؟ آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمود که جبرائیل امین. اون میگفت عجب،
اگر میکائیل می بود برای ما هنوز راهی داشت ایمان می آوردیم، چون ما با میکائیل دوستیم. ما با جبرائیل میانه خوبی نداریم. چرا؟ جبرائیل تمام مشکلاتی که برای ما یهود پیش آمد از طرف جبرائیل بود. هرچی عذاب آمد، هرچی که بدبختی آمد، هرچی که مصیبت آمد، جبرائیل اونها را آورد، در حالی که جبرائیل یک مأمور بوده. لذا گفتم ما دشمن جبرائیلیم، ما به همین خاطر ایمان نمیاریم. الله عزوجل اینجا جواب دادند که هر کسی که دشمن جبرائیل باشد، جبرائیل چیکار کرده؟ جبرائیل قرآن را نازل کرده، کاری دیگه نکرده، او کافر است. الله میفرماید قل من کان عدوا لجبریل، بگو هر کسی که دشمن باشد برای جبریل، این شرط است، جزا مقدره، فهو علی الخطا، او بر خطا هست، او اشتباه است. چرا؟ علت اون جواب مقدر، فانه نزله على قلبك باذن الله، همانا جبرائیل نازل کرده این قرآن را بر قلبت ای محمد به اذن الله، او از خود نکرده، به اذن الله کرده. لذا جبرائیل مأمور خداست، دستور از خدا داره. و بعض این قرآن هم کتابی هست که هماهنگ با کتاب اونها، مصدقا لما بین یدیه، تصدیق کننده آنچه هست که قبل از این است، یعنی تورات و انجیل. و هدن، و این کتاب، این قرآن هدایتی هست، و بشرا، و مجدی هست برای مؤمنان. پس او بر اشتباه هست که میگه من جبرائیل را قبول ندارم و جبرائیل را دشمن خودش میدونه. الله عزوجل جوابش میده. الله میفرماید من کان عدوا لله، هر کسی که دشمن خدا باشد، و ملائکته، و فرشتگان او باشد، دشمن فرشتگان او، و رسوله، دشمن پیامبران او، و از فرشتگان بالخصوص، و جبریل و میکالا، و دشمن جبرائیل باشد و میکائیل باشد، فهو عدو الله، فهو کافر. جزا را مقدر کرده هر یک از مفسرین بر اساس از کنم شرایط اینجا. پس اون دشمن خداست، او کافر است. فإن الله، این قائم مقام جزا است، فإن الله عدو للکافرین، همانا الله دشمن چنین کافرانی هست. و حال الله عزوجل بعد از این که این اشکالشون را جواب داد که شما اگر میگید دشمن جبرائیل هستی، پس خدا دشمن شماست و شما دشمن خدا. و بعد الله عزوجل اینجا ترغیب میده به سوی قرآن همراه با زجر و توبیخ. ولقد انزلنا آیات بینات، همانا ما نازل کردیم، اصل ما ایم. الله میفرماید آیات واضحات را. و این آیات را چه کسی انکار میکند؟ فاسق، اون کسی که از دین خارج شده. و ما یکفر بها الا الفاسقون، کفر نمی کنند نسبت به این آیات مگر فاسقان کفر می کنند. ای المتمردون فی الکفر الخارجون عن الحدود. علامه آلوسی نوشته روح المانی. چه کسانی کفر می کنند؟ کسانی که تمرد داشته باشند، کسانی که از حدود الهی خارج بشن، اونها کفر می کنند. او كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل اکثرهم لا یؤمنون. الله اینجا به اون عهدشون را یادآوری میفرماید. آیا هر کسی که هرگاه که اینها عهد کنند یک عهدی، بنویسید درباره دین، نبذه فریق منهم، یک گوری اون عهد را میندازه، به اون عهد عمل نمیکنه، عهد بستن که این پیغمبر بیاد ما بهش ایمان میآوریم. بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکه اکثر اینها ایمان ندارن.
به چی ایمان ندارن؟ به پیغمبر که ندارن، ولی منظور اینجا اینه که ایمان به کتاب خودشون هم ندارن، به تورات هم ندارند. ایمان مخلصانه به کتاب خودشون هم اینها ندارند. چرا؟ چون که در کتاب اونها این تعهد ازشون گرفته شده که این قرآن کتاب جدید میاد، پیغمبر جدید میاد، به او ایمان بیارند. پس الان که به پیغمبر اسلام ایمان نمی آورند، معلوم میشه به کتاب خودشون ایمان ندارند. بله. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب کتاب الله وراء ظهورهم. اینجا الله میفرماید این کتابی که آمده، قرآنی که آمده، هم از نظر مضامین مثل تورات است. در تورات توحید است، در این هم توحید است. در تورات اصول دین هرچی هست تو این کتاب هم هست. در تورات اخبار امم گذشته به هر شکلی از قوم عاد، ثمود، در این کتاب هم هست. در تورات مواعظ و حکمی وجود دارد، در این کتاب هم وجود دارد. پس این کتاب با تورات چه فرقی دارد؟ پس جواب شبهه دومشون هست که این کتاب مخالف کتاب شما نیست. ولما جاءهم رسول من عند الله، رسول تنوین برای تعظیم است، ای رسول عظیم. زمانی که پیششان آمد رسولی از جانب الله، وصف اول رسول از جانب الله، وصف دومش مصدق لما معهم، تصدیق کننده بود این رسول آن توراتی را که با اونها بود. چی را تصدیق کرد؟ مواردی که بنده عرض کردم اینها را علامه آلوسی نوشته. مصدق یعنی صدق فيها ما فيها من قواعد التوحید، صدق ما فيها من قواعد التوحید و اصول الدین، قواعد التوحید، اصول الدین و اخبار الامم والمواعظ والحکم، روح المانی، همه اونها را این رسول چی میکند؟ تصدیق میکند. وقتی که این کتاب آمد نبذ فریق، این جواب لماست، انداخت یک گروهی از اینها، نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب، از آنهایی که کتاب داده شدند، یعنی یهود عصر پیامبر بنویسید. این یهود عصر پیامبر انداختند، چی را انداختند؟ کتاب الله، کتاب خدا را. این مفعول نبذ هست، انداختند، نبذ کتاب الله، نبذ فریق منهم کتاب الله. منظور از کتاب الله چیه؟ تورات. دیروز عرض کردم که تورات کتاب الله است، انجیل کتاب الله است، قرآن هم کتاب الله است هم کلام الله است. و دلائلی هم در این رابطه هست که یکی هم کتاب الله، به تورات هر جا کتاب گفته شده. انداختند وراء ظهورهم، پشت سرشون انداختند، که انهم لا یعلمون، گویا اینها نمیدانند. چرا نمیدانند؟ بنویسید ان التورات کتاب الله، گویا نمیدونند که تورات کتاب خداست. چنان تورات را پشت سر انداختند، تورات را تحویل نگرفتند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله مولانا العظیم. در این آیات اخیر بحث شبهاتی بود و اشکالاتی بود که از طرف یهود مطرح می شد. یکی از شبهات اونها این بود چون که رابط وحی حضرت جبرائیل هست و جبرائیل با ما عداوت و دشمنی دارد و اون چه که بر ما مصیبت آمده، عذاب آمده و ویرانی آمده توسط جبرائیل بوده، ما به همین خاطر قبول نداریم که در آیات گذشته جوابشون را خواندیم. شبهه دیگری در این آیات مطرح میشه و جواب داده میشه و اشکال دیگری اینکه در تورات اجازه ندای غیر خدا داده شده. قرآن با تورات فرق داره. چطور؟ میگویم دلیلش اینه که سلیمان غیر خدا را میخواند. البته این را خدمت شما عرض کنم که سلیمان یکی از پیامبران الهی هست که هم الله عزوجل به ایشون نبوت و پیامبری داده بود و هم پادشاهی داده بود، ملوکیت. اما یهود معتقدند که سلیمان پیغمبر نیست، فقط پادشاه است. اونها میگفتند که سلیمان غیر خدا را میخواند چون جادو میکرد و جادو یه چیزی هست که حتما تو جادو استمداد از غیر خداست، کمک خواستن از غیر خداست. حضرت شاه عبدالعزیز رحمه الله که یکی از مفسران هست و تفسیر عزیزی به زبان فارسی را نوشته، ایشون نوشتن دو چیز در جادو حتما هست. یکی این که حتما در جادو شرک هست، استمداد از غیر خداست. جادو این شعبده بازی نیست. شعبده باز یه سری حرکات عجیب انجام میده، در یک لحظه از بستن چشم مردم استفاده میکنه و سریع کاری میکنه که مردم نمیبینند و بعداً نشون میده که به هر حال من این کار خارق العاده را انجام دادم. مثلا یه چیزی تو دهنش میکنه از جیبش در میاره، به طور مثال عرض میکنم، مردم تعجب میکنن ولی خب اون با حرکات سریعش جابجا میکنه. این یه هنری هست، یک فنی هست، یه مهارتی هست. اما جادو نه. جادو و سحر اونی که اولا در اون غیر الله خوانده میشه، از غیر الله استمداد میشه، کمک گرفته میشه و از ارواح خبیثه استعانت میشه. از ارواح خبیثه اونجا کمک گرفته میشه، وظایف شرکیه خوانده میشه و علامه آلوسی نوشته و یستعان فی تحصیله بالتقرب الی الشیطان. برای تحصیل جادو استعانت و کمک گرفته میشه و تقرب شیطان، یعنی سعی میکنه جادوگر خودش را به شیطان نزدیک بکنه. تقرب شیطان حاصل میشه به ارتکاب القبائح، که اون جادوگر مرتکب قبائح میشه، زشتی ها و بدی ها و نجاست ها میشه. بله، كالرقى التي فيها الفاظ الشرك، مثلا رقیه هایی که تو اونها الفاظ شرک است، یا فلان یا فلان، از حتی ارواح خبیثه را نام میبرند.
شاه عبدالعزیز رحمه الله میفرماید جادو 13 قسم داره، در همه اقسامش شرک و ندای غیر الله وجود داره و ایشون میفرماید که جادوگر به اندازه کار کثیف میکنه که اصلا باید کشته بشه، تو جنازه خونده نشه، در قبرستان مسلمین دفن نشه. چون که در جادو دو چیز عرض کردم لازما هست، یکی را گفتم یکی فراموش شد. یکی این که حتما از غیر خدا استمداد میشه، از ارواح خبیثه، این شرک است. و دیگه این که در جادو از نجاست استفاده میشه. جادو اگر کسی مینویسه، جادوگر یا به وسیله ادرار مینویسه یا به وسیله بلا نسبت مدفوع مینویسه یا به وسیله خون مینویسه، حتی ادرار سگ، ادرار گربه، پس افکنده گربه، اینها لازمه جادو هستند. اصلا با عرض کنم چیز پاک نوشته نمیشه. خیلی جادوگران هستن گاهی دورا دور شنیده میشه که میگن باید حالت جنابت و حالت ناپاکی و نجاست داشته باشه. یه کسی میگفت که اینجا در زاهدان یه جایی هست که افرادی هستن که ادرار سگ میفروشند، اینا مشتری دارن. گفتم بله، همین جادوگران میان میخرند. پس جادو بسیار خطرناکه، حتما تو شرک و نجاست هست این دو چیز. پس شرک که هست، اونها میگفتن سلیمان جادو میکرد، به همین خاطر به جن و انس خدمت میکرد. این یکی از شبهات. شبهه دیگه این که قرآن این جواب داد که و ما کفر سلیمان اصلا جادو نکرد، با جادوگران مبارزه کرد. مبارزش را عرض میکنم. سوم این که اونها میگفتن دو تا فرشته بودن به نام هاروت و ماروت که در قرآن هم آمده، در شهر بابل بودند. اونها هم جادو میکردند، از غیر خدا استمداد میخواستند. پس فرشتگان هم جادو کردند، پادشاه سلیمان هم جادو میکرد. اصلش اینه که قرآن جواب میده سیدنا سلیمان علیه السلام در زمان ایشون زیاد فاصله با سیدنا موسی نداشت. در زمان ایشان زمان جادوگری و اوج جادوگری بود. بالخصوص جنات آزاد بودند، شیاطین آزاد بودند، با انسانها ارتباط داشتند، همون طوری که امروز در زمان ما ارتباطات هست. انسانات و جنات خیلی ها هستن رفتن تو بحر جن، رفتن تو این بحر جنات را تسخیر میکنند، سعی میکنند اونها را تابع خودشون بکنند، بعد از جنات کار میگیرند. نه درآمدی هست. به هر حال شکم گرسنه را سیر کردن است و لا غیر، دیگه خدمتی به انسانیت نیست. و گاهی جنات و انسانها دروغ تحویل مردم میدن، گمشده ها را میگن ما پیدا میکنیم، اخبار از غیب میدن. لذا در اون زمان هم همین بود که جنات به انسانها جادو یاد میدادند، چون همیشه سعی شده که گمراهی ایجاد بشه، شرک منتشر بشه، کفر و فساد بشه. سیدنا سلیمان علیه السلام از خداوند هم ملکی خواسته بود که ملک لا ینبغی لأحد من بعدی، چنان پادشاهی که بعد از ایشون کسی داشته نباشد. لذا خدای عزوجل هم بادها را در اختیار ایشون قرار داده بود، تسخیر کرده بود، هم جنات را هم پرندگان را. لذا سلیمان علیه السلام تمام جنات مرده را، متمردین را دستگیر کرده بود و از اونها کار می گرفت. بعضی که خیلی تمرد داشتن اونها را زنجیر به زنجیر بسته بود و تمام
کتابچه های جادویی که اونها منتشر کرده بود همه را جمع کرد، اینا را در صندوقچه گذاشت، جای دیگه نمیتونست بذاره، از دست متمردین. اتاقی که مال خودش بود، تختی که مال سلیمان بود، استراحتش بود، زیر اون تخت اینا را در زمین دفن کرده بود. و تا زمانی که سلیمان بود جنات نمیتونستن کاری بکنند، حتی برای تعمیر مسجد الاقصی از اینها کار گرفت. در قرآن کریم هم هست، میخوانیم انشاءالله. تا اینکه سلیمان علیه السلام وفات کرد. بعد از وفات سلیمان دوباره جنات آزاد شدند، جنات به زعم خودشون جبران کردن به مردم، حتی گفتن مردم سلیمان این همه ملک و پادشاهی عجیب و غریبی داشت از طریق جادو بود. و بعد به مردم نشان دادن که زیر تخت سلیمانی اونجا جادوها و صندوقچه جادو هست، در حالی که سلیمان مال همین شیاطین را گرفته بود، دفن کرده بود. حتی در ابتدای بعضی از اون کتابچه ها خودشون نوشتن هذا ما کتب آصف ابن برخیا للملك سلیمان ابن داود من ذخائر کنوز العلم. این کتابچه اون چیزی هست که وزیر سلیمان آصف ابن برخیا برای پادشاه بزرگ سلیمان ابن داود نوشته از کنوز علم و غیره. حتی بعضی از این آثار در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم در دست یهود مدینه هم بود و یهود مدینه میگفتن اینها سندن بر اینکه سلیمان جادو میکرده. الله عزوجل این شبهات را پاسخ داد. الله میفرماید واتبعوا ما تتلو الشیاطین، اینها پیروی کردند از اون سحری که میخواند. تتلو به معنی دنبال کردن است. والقمر اذا تلاها، تلاها یعنی تبعها، آنچه که دنبال میکردن شیاطین علی ملک سلیمان، یعنی فی عهد سلیمان. مراد شیاطین مردة الجن و هو قول الاکثرین. قول اکثرین این است که منظور جنات متمرده. اما الله عزوجل می فرماید و ما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا. سحر یعنی کفر. سلیمان کفر نکرد، یعنی کار جادو و جادوگری نکرد. کار جادو و جادوگری مرادف با کفر. اما شیاطین کفر کردند. شیاطین در عهد سلیمان یعلمون الناس السحر، مردم را آموختند، آموزش دادند، یاد دادند، جادو یاد دادند. سلیمان علیه السلام جلوی اونها را گرفت. لذا سلیمان علیه السلام کارش جادو و جادوگری نبود، نبی خدا بود، حامل توحید بود، مبارز با جادوگران بود، جلوی جادوگران را گرفت. خیلی اوقات میشه کسی که با یک فتنه مبارزه میکنه بعداً خودش را به همون گرفتار میکنند. پیغمبری با جادو مبارزه کرده بعداً خودش متهم میشه به جادوگری از طرف همون دشمنان. یکی از اولیاء خدا، یکی از پیامبران خدا با شرک مبارزه میکنه، بعد از اینکه وفات میکنه خودش را میگیرن شریک خدا قرار میدن، مثل عیسی علیه السلام، مثل خیلی از بزرگان اولیاء. پس سلیمان علیه السلام جادو نکرد، شیاطین بودن که کفر کردن. یعلمون الناس السحر، به مردم جادو میآموختن. پس این جواب این شبهه که این دروغی هست که شما سری هم کردید و به سلیمان را متهم میکنید. این شیاطین هستند، دشمنان توحیدند، این کار را کردند. شما انسان هایی که الان با اونها هماهنگ هستید فریب اونها خوردید، با اونها هم زبانید. خب شبهه دیگه، شبهه سوم، و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت. این البته تفسیرش مختلفه. بعضی گفتند واتبعوا، این عطف بر ما تتلو هست، یعنی واتبعوا ما تتلو الشیاطین، واتبعوا ما انزل علی الملکین،
اینها پیروی کردند از آنچه که نازل شد بر دو فرشته در شهر بابل، هاروت و ماروت. و بعضی میگن نه، و ما انزل، این ما نافیه هست، بعضی میگن موصوله هست، و اتبعوا ما انزل علی الملکه. بعضی میگن نافیه هست، نازل نشد بر دو تا فرشته در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت، بر اونها جادو نازل نشد. و ما یعلمان من احد، اونها آموزش نمیدادند هیچ یکی را، حتی یقولا انما نحن فتنة فلا تکفر. به مردم میگفتن مردم ما امتحان الهی هستیم، آزمایشیم، فتنه الاختبار و الامتحان ابوالسعود، ما آزمایشی هستیم از سوی خداوند. ببینید که بعد از اطلاع از این اسرار و رموز شما کفر نکنید. اما مردم چیکار کردند؟ خیانت مردم، خیانت یهود. فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء و زوجه، یاد میگرفتن، می آموختند از اون دوتا آن چیزی که جدایی می افکندن بین مرد و همسرش. خب قضیه هاروت و ماروت چیه و اون چی که قرآن اینجا بیان میفرماید چیه؟ اون را بنده عرض میکنم. چند تا تفسیر است، اما ابتداءً یه روایت بنی اسرائیلی یهودی در مورد هاروت و ماروت معروف است. میخوام عرض کنم که این روایت فاسد و مردود و غلطی هست. این روایت غلط اینه که معروف کردن بعضی مفسران متاسفانه از این نوع روایت ها را نقل میکنن. ما روایت های بنی اسرائیلی را پیغمبر اجازه داده نقل بکنیم، اونهایی که با عقاید ما در تضاد نباشند. اینها با تمام اصول اعتقادی در تضاد این روایت. چطور در تضاد؟ عرض میکنم. این روایت دروغین اینه که خدای عزوجل وقتی که بر بندگان خودش احسان کرد و بندگان را الله تعالی به هر حال در دنیا زندگی داد و در دنیا بسیاری از بندگان طاعت و فرمان خدای عزوجل بردند، بسیاری از و بعضی فساد کردند. بعضی از فرشتگان اعتراض کردند که اینها همون بندگانی هستند که شما اینها را خلق کردید، اینها فساد کردند. دو تا از فرشتگان اسمایشون با هاروت و ماروت بود. خدای عزوجل فرمود که اون غریزه هایی که اونها دارن، اون نیازهایی که اونها دارن، اگه شما داشته باشید هم شما چیکار میکنید؟ همین کار را میکنید. اونها را خدای عزوجل فرستادند برای زمین. اونها گفتند ما نمی کنیم. اونها را خدا فرستادند برای اهل زمین. اینجا می آمدند روزها، می آمدند اینجا کارشون یا آموزش جادو بود یا کارشون بعضی نوشتن قضاوت بود. خلاصه این روایت های بنی اسرائیل مختلف هستند. اینها مردم پیش اینها مراجعه می کردند برای مشکلات خودشون. اینها عرض به خدمت شما که نشسته بودند که یک زنی آمد پیش اینها، زن زیبارو بلا تشبیه خوب صورت. اینها هر دو فریفته و عاشق اون زن شدند و از اون زن تقاضا کردند که علیاذ بالله کار فساد باشون، فحش باشون انجام بده. اون زن قبول نکرد. اون زن بالاخره، روایت دروغین هست دیگه، گفت که شما باید اول به اون بت من، به خدای من ادای احترام بکنید، سجده بکنید. اینا قبول کردن، شرک کردن. بعد گفت که باید شوهر منو بکشید، شوهرش را هم کشتند. بعد آخر بالاخره به اونها گفت که شما باید به من اگر اسم اعظم را، چون این فرشتگان هر شب اسم اعظم را میخواندند و میرفتن به آسمان،
اسم اعظم را به من یاد بدهید بعدا من با شما این کار را میکنم. اونها بالاخره بعد از این که آمدند و میخواستن این کار را با اون زن انجام بدن، اسم اعظم را هم به او یاد دادند. این زن که اسمش زهره بود اسم اعظم را خواند و پرواز کرد، رفت به طرف آسمان ها. این هر دو تا فرشته زمین ماندند. رفت ستاره ای شد از ستاره های آسمان. الان یکی از ستاره ها اسمش زهره هست. این روایت دروغین اینو میگفت. بعدا این دو تا فرشته را خدای عزوجل فرمود ببینید شما از انسان ها بدتر کردید، مرتکب زنا شدید، مرتکب قتل نفس شدید، مرتکب شرک شدید. لذا فرشتگان اعتراف کردن خدای ما اشتباه کردیم. خب خدای تعالی فرمود الان چه جزایی میخواهید؟ جزای شما را در آخرت بدم یا در دنیا؟ این فرشتگان گفتن نه خدایا ما را در همین دنیا جزا بده. خدای عزوجل هر دو را به صورت سرنگون و به صورت چپه آویزان کرد در چاهی در بابل. هنوز تو اون چاه سرنگون هستند و آویزان هستند تا قیامت و شکنجه داده می شوند. قیامت بعداً وقتی برپا بشه، آخر زمان برپا بشه، شکنجه اینها تمام میشه. خب این داستان دروغین هست که درست کردم. بنده عرض کردم این نوع داستان ها را که ما رد میکنیم، به شدت رد میکنیم، به دلیل اینکه اینها با تعلیمات قرآن در تضادن. قرآن فرموده که فرشتگان گناه نمیکنن، لا یعصون الله ما امرهم. اونها معصومند، اونها از گناه پاکند. این داستان میگه نه معصوم نیستند. پس این داستان مخالف قرآن است یا نیست؟ و در رابطه با این داستان بعضی از بزرگان خیلی نوشتند، اما یک روایت عرض میکنم: اعلم ان هذه الرواية فاسدة مردودة غیر مقبوله. علامه اندلسی در بحر المحیط نوشته که این روایت فاسدی هست، باطل هست، مردود هست، غیر مقبول هست. لانه لیس فی کتاب ما يدل على ذلك. در هیچ کتابی نیست که این روایت را تایید بکند، بل فیه ما یبطلها. بلکه در هر کتابی اون چیزی هست که بر علیه این روایت. این تفسیر کبیر نوشته. اندلسی نوشته و هذا كله لا يصلح منه شيء. همه اون چی که در این داستان ها آمده غلطند، صحیح نیستند. والملائکه معصومون لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون. ملائکه الهی معصومند، از گناه پاک هستند. پس این روایت مردودی هست. خب این روایت رد. اصلا این روایت را حکایت کردن جایز نیست برای مردم، عموم مردم، مگر اینکه انسان به نیت رد حکایتش بکنه تا هیچ کسی گول نخوره. اما واقعیت هاروت و ماروت چیه؟ بعضی تفاسیر، اکثر تفاسیر این رو نوشتن که در زمان گذشته بعد از سلیمان علیه السلام اوج جادو بود. مردم خیلی به جادو علاقمند بودند و جادو زیاد می شد. پیغمبری اگر می آمد، چون خیلی از پیغمبران مبعوث شدند، معجزه نشون میداد، مردم معجزه را هم به چشم جادو نگاه میکردند. کسی فرق بین جادو و معجزه نمیدونست. این دو تا فرشته را خدای عزوجل فرستاد تا به مردم آموزش بده، تا به مردم یاد بده جادو را. چرا؟ تا وقتی که مردم علم جادو داشته باشند، اون وقت کسی که معجزه بکند میدونند که این معجزه است و جادو نیست. چنانچه جادوگران که با موسی علیه السلام مبارزه کردند، همه جادوگران ماهر و بزرگ بودند. موسی که معجزه عصا را نشان داد، همه متوجه شدند مال ما فرق میکنه با موسی، ایمان آوردند. لذا مردم اگر علم جادو داشته باشند، اون وقت پیغمبری که میاد
و معجزه نشون میده مردم حقانیت او را میدونند. به این خاطر آمدن به مردم جادو یاد بدند، اما مردم سوء استفاده کردند. مردم از اون جادو را دنبال کردند و تبعوا ما انزل علی الملکین، یعنی مردم دنبال کردند، شیاطین دنبال کردند اون جادویی که نازل شد بر دو تا فرشته در شهر بابل، هاروت و ماروت، و اینها گفتن به مردم که ما امتحانیم، ما به خاطر امتحان و آزمایش آمدیم به شما جادو یاد بدیم، شما ببینید که کاری نکنید که بین مردم تفریق ایجاد بشه، سوء استفاده نکنید. اما مردم از اونها یاد گرفتند و سوء استفاده کردند. فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء و زوجه. همونطور که خیلی امروز از تعویذات، از بعضی جادوگری ها، از بعضی از این اوراد سوء استفاده میکنن، بین مرد و زن تفریق ایجاد میکنند، مردم را سرگردان میکنند، معاملات مردم را ضربه میزنند به وسیله جادوگری. اونها همین کار را کردند. خب پس بر اساس این سخن و این گفته اینها آمده بودن جادو یاد بدن، ولی به خاطر فرق بین جادو و معجزه. این روایت را گرچه داستان را گرچه مفسران نوشتن، از ظاهر قرآن وقتی تفسیر میکنند همینطور معلوم میشه، ولی اصل این هم زیاد به دل نمینشینه، نمیچسبه. به دلیل اینکه جادو ما الان عرض کردیم از قول شیخ عبدالعزیز رحمه الله، تمام انواع جادو تو اونها شرک است. چطور خدای عزوجل دو تا فرشته بفرسته که به مردم جادو یاد بدند؟ یعنی به مردم چی؟ شرک یاد بدند. پس این هم غلطه. بعضی از مفسران گفتن که اینها دو نفر آدم شیاد بودند، هاروت و ماروت دو نفر آدم شیاد بودند، آمدند به مردم گفتند که ما فرشته ایم، به مردم جادو یاد میدادند و به مردم میگفتند ما فرشته ایم، آمدیم از این طریق مردم را فریب دادند. الله عزوجل بر اساس این گفته تفسیر اینطور میشه و ما انزل علی الملکین ببابل، خدا نازل نکرد بر دو تا فرشته در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت، یعنی بر اینها چیز نازل نکرد، اینها اصلا فرشته نبودند و اینها مردم را فریب میدادند و میگفتند و ما یعلمان من احد، هیچ کسی را آموزش نمیدادند، حتی یقول انما نحن فتنه، میگفتند که ما فتنه هستیم، فلا تکفر، ببینید که کفر نکنید، ولی مردم از فتنه های اینها پیروی میکردند. یعنی اینها دو تا از شیاد بودند، دو تا شیطان بودند، آمده بودند که مردم را گرفتار گمراهی و فساد بکنند. به دروغ میگفتند ما فرشته ایم، فرشته نبودند. بعضی اینو نوشتن. علامه انورشاه کشمیری رحمه الله که از اساتید و مشایخ ما هستند، استاد مولانا غلام الله خان رحمت الله علیه هم هستند، ایشون میفرمایند که شیاطین به بنی اسرائیل جادو آموختند. خوب توجه بفرمایید. و اون بنی اسرائیلی ها شیاطین را غیبدان می دانستند. این زمانی بود که سلیمان علیه السلام فوت کرده بود. در این زمان پیامبری دیگه وجود نداشت. خدای عزوجل برای اینکه راه هدایت را و نجات را به بنی اسرائیل نشان بده، دو تا فرستاد و اونها بنی اسرائیل را جادو یاد ندادند، اسما و صفات الهی که از تورات گرفته شده بودند، اسما و صفات
الهی را که از تورات گرفته بودند اونها را آموختند و این اسما و صفات الهی در مقابل سحر بود. این جادو نبود، این مبارزه با جادو بود. و این علم را میگه علم الاسرار. علم الاسرار. و زمانی که فرشتگان اونها را یاد کردن، توصیه کردن که ببینید که وقتی که حقیقت برای شما منکشف شد، علم اسرار را به شما دادیم، حق و باطل را شناختید، دیگه به سوی سحر نروید و کتاب الله را پشت سرتون نیندازید. شما تورات را پشت سر نیندازید و اگر این کار را کردید قطعا عرض کنم که الله عزوجل قطعا شما کافر میشید، الله از شما ناراضی میشه. و گویا گفتن وجود ما امتحانی هست، آزمایشی هست که بعد از آمدن ما و تعلیم ما تابع شیطان نشوید. همین از علم الاسرار را، همین اسرار و رموزی که ما به شما آموختیم از تورات، اینها را بگیرید، به سوی سحر نروید، به سوی جادو نروید. اما بنی اسرائیل چیکار کردن؟ سوء استفاده کردن و این علم پاک را آموختند، اما برای خواهشات و مقاصد خودشون سوء استفاده کردن. همونطور که خیلی ها بعضی هستن که بعضی اوراد و آیات قرآنی را میدونند ولی سوء استفاده میکنند، مغازه کسب و درآمد باز کردن. اونها همین کار را کردن. مثلا از این طریق تفریق بین زن و شوهر ایجاد کردند. بر اساس این ما انزله، ما نافیه نیست، ما موصوله است، یعنی واتبعوا ما انزل علی الملکین. اینها پیروی کردند از آنچه که بر دو فرشته نازل شد. ایشون میفرمایند دو فرشته بودند در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت. چی نازل شد بر دو تا فرشته؟ علم الاسرار، علم اسماء و صفات الهی. بله، عرض کنم که این تفسیر دیگری هست که علامه انورشاه کشمیری رحمه الله این تفسیر را ذکر کردن. یک تفسیر دیگری که بنده از قول امام قرطبی و علامه ابن جریر رحمه الله خدمت شما اون تفسیر را عرض می کنم، اونها همین را اختیار کردند. اون اینه که ما نافیه هست و هاروت و ماروت بدل از شیاطین است. یعنی هاروت و ماروت دو تا فرشته نبودند، هاروت و ماروت دو تا شیطان بودند که خودشون را به شکل فرشته جا زده بودند و به شکل فرشته خودشون را معرفی کردند. لذا الله عزوجل میفرمد و ما انزل علی الملکین، به بابل هاروت و ماروت ما نافیه هست. مفهوم اینه که این اشتباه هست که از آسمان دو تا فرشته برای امتحان بنی اسرائیل علم سحر آوردند. نه، و ما انزل علی الملکین، چنین چیز نازل نشده، بلکه شیاطین سحر را آموزش میدادند و از آن شیاطین این دو نفر به نامهای هاروت و ماروت در بابل بودند و زندگی مذهبی بنی اسرائیل را هدف قرار دادند و می گفتند که شما اگر از ما سحر را یاد گرفتید کافر میشید، ما فتنه هستیم. اما بنی اسرائیل چنان گمراه بودند که آمدند بعد از شنیدن این همه جادو را یاد گرفتند از این دوتا و بین مرد و زن تفریق ایجاد کردند. این هر دو تفسیرهایی هست که واقعا با عقاید هم همخوانی دارد و این تفسیرها میتونه تفسیرهای درست این آیه باشه. یکی این که علامه انورشاه کشمیری رحمه الله میفرماید که اینها فرشته بودند، سحر نیاموختند، اینها علم الاسرار را آموختند ولی مردم سوء استفاده کردند. یا اینکه اصلا اینا فرشته نبودند، ما دو تا فرشته نفرستادیم
این غلطی که ما سحر فرستادیم، یعنی قرآن میگه، بلکه اینها شیاطین بودند، بدل از شیاطین از هاروت و ماروت. اینا آمدن به مردم زندگی مذهبی اونها را هدف قرار دادن، به مردم گفتن ما فتنه هستیم، ما به شما جادو یاد میدیم ولی سعی کنید شما مثل ما کفر نکنید. مردم وقتی که گرفتار شدند دیگه گرفتار شدند. بنابراین هر چی که هست به بنی اسرائیل این شبهه، جواب شبهه اونها این است که بر فرشته سحر نازل نشده. شما میگید فرشتگان سحر میآموختند، اصلا بر فرشتگان سحر و جادو نشده. یا اینکه اونها دو تا فرشته بودند، علم الاسرار بود، یا اینکه نه اونها دو تا شیاد بودند، دو تا شیطان بودند و به جای فرشته خودشون را جا دادند. لذا الله می فرماید و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، نازل نشد بر دو تا فرشته در شهر هاروت، در شهر بابل به نام هاروت و ماروت، یعنی سحر نازل نشد. و ما یعلمان من احد، اونها خودشون دو نفر بودن شیطان که مردم را فریب دادن، هیچ کسی را تعلیم نمی دادن، حتی که می گفتن انما نحن فتنه، ما فتنه و امتحانیم فلا تکفر، کفر نکنید، ولی مردم سوء استفاده کردن. فیتعلمون، خیانت یهود، مردم یاد می گرفتن از آنان ما یفرقون به بین المرء و زوج، آن چیزی که بین انسان و زنش جدایی می افکندن. اما الله عزوجل اینجا دفع شبهه می فرماید. کسی فکر میکنه جادو خیلی خطرناکه، الله می فرماید نه، جادو انقدر خطرناک نیست. و ما هم بالضارین به من احد الا باذن الله، این جادوگران ضرر نمیتونن برسانن هیچ کسی را مگر به اذن الله. پس ما باید به اذن الله بدونیم که هیچ کسی نمیتونه با جادو حتی به ما ضرر برسانه، اما به شرط اینکه در پناه الله در بیاییم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای حفاظت از جادو و سحر و تمام اباطیل به ما یاد دادند، خود آن حضرت هم خواندند، یاد دادند که به خدا پناه ببرید. به خدا چگونه پناه ببرید؟ این نسخه را یاد کنید. این تعویزی هست، به جای اینکه تعویز بگیرید و به گردنتون آویزان کنید، اینو بخونید. این تعویزی است که پیغمبر به ما یاد داده، فرمود هر شب 3 بار قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را بخونید و خودتون را دم کنید، تمام بدنتون را بمالید. خدای عزوجل از هر بدخواه، بدچشم، جادوگر، باطل شما را الله چی میکند؟ محفوظ میکند. و در بعضی روایت هست که قل هو الله را هم اضافه فرمودند. اصلا این سوره ها برای همین نازل شد. به پیغمبر دستور داده شما اینها را بخوانید، اون جادویی که بر پیغمبر شده بود اون را اثراتش را الله باطل کرد. پس شما اگر بخوانید انشاءالله محفوظ میمانید، هر شب بخوانید. این معمول آن حضرت بود تا آخر حیات، حتی که آخر حیات آن حضرت ضعیف بود، مریض بودن، نتونستن بخوانن. ام المؤمنین عایشه به جایشون خواندند و به دستان خود رسول الله دم کردند، دستان آن حضرت را بر بدنش مالیدند. پس معلوم میشه که به صورت مداوم آن حضرت میخواندند که این زمان ام المؤمنین ضرورت و نیاز دیدند. لذا کسی که به پناه خدا بره هیچ ضرری جادوگران نمیرسانند. و ما هم بضارین به من احد الا باذن الله، مگر به اذن الله. و یتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم، اما بنی اسرائیل یاد می گرفتن اون چیزی را که به ضررشون بود و نفعشون نبود، یعنی به جای ایمان کفر و شرک و جادو. ولقد علموا لمن اشتراه ما له فی الاخرة، اینجا خدای عزوجل رد می فرماید شیوه علماء یهود را. الله می فرماید آنها می دانند، ولقد علموا، دانستند، لمن اشتراه، البته اون چیزی را که اونها انتخاب کردن، اونها اختیار کردن، اونها
برگزیدن ما له فی الاخرة من خلاق، نیست برای اون در آخرت هیچ سهمی. یعنی میدونن که این کاری که کرده هیچ سهمی برای اونها در آخرت ندارد. ولبئس ما شروا به انفسهم، بسیار بد است اون چیزی که ما شروا ای باعو، فروختن با آن خودشون را، ما باعو به حظوظ انفسهم، سهم خودشون را فروختند، یعنی جادو بود. بسیار کار بدی کردن. لو کانوا یعلمون، لو کانوا یعلمون یا تمنی است کاش میدانستند، یا شرطی است لو کانوا یعلمون اگر حقیقت را میدونستند ما فعلوا این کار را انجام نمیدادند. لذا الله عزوجل میفرماید این علماء سوء، اینهایی که دنبال جادو و جادوگری هستند، اینهایی که دنبال ندای غیر الله هستند، بسیار راه بدی را و روش بدی را پیش گرفتند، کاش میدانستند. و اینجا الله عزوجل ترغیب میده به جای اون کفر کاش ایمان می آوردند، به جای خدا ناترسی کاش تقوا را برمیگزیدند. الله میفرماید ولو انهم آمنوا، اگر آنان ایمان می آوردند، بنویسید به محمد و قرآن، اگر ایمان می آوردند به جای کفر، ایمان می آوردند به محمد صلی الله علیه وسلم و قرآن مجید، واتقوا، و اگر آنها تقوا را برمیگزیدند، می ترسیدند از خدا، تقوا اختیار می کردن، از کفر و شرک دوری می کردن، به جای بدعملی و فساد بنویسید. این بهتر بود برایشان. جواب مقدره، خیر لهم لکان خیر لهم، لمثوبت قائم مقام جواب است. لمثوبت من عند الله خیر، چون که این ثواب، لمثوبه ای ثواب الله، اجر و پاداش الهی از جانب خدا بهتر است برای اونها. لو کانوا یعلمون، کاش اونها میدانستند. خب تا اینجا ذکر خباثت ها و فساد یهود بود و جواب اشکالات و شبهات اونها. از این آیه به بعد، ضمن اینکه بعضی دیگر از اشکالات در آیات آینده جواب داده میشه، اما بحث منافقین یهود است که منافقین یهود با وجودی که در دلشون کفر بود، در مجلس رسول الله می نشستند و به پیغمبر خدا توهین می کردند، بیادبی می کردند، زیر زبانی چیزی می گفتند و تو دلشون خرسند بودند که ما اینو گفتیم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم گاهی برای صحابه صحبتی چیزی می فرمودند، تعلیمی بود، آموزشی بود. بعضی جاها که صحابه نمی فهمیدند، متوجه نمی شدند، به جای اینکه می گفتن یا رسول الله تکرار بفرمایید، ما را ملاحظه بفرمایید، به ما هم توجهی بفرمایید، نگاه بکنید، واژه‌ای که بکار می بردن راعنا، یعنی رعایت ما بکنید، رعایت ما بکنید یعنی یک بار دیگه. اما اون منافقین این راعینا را یک مقداری کش می دادن، راعینا یک یا اضافه می کردن. راعینا، راعی به چوپان می گویند، چوپان ما می گفتند و پوزخند می کردن، به هم دیگه مسخره می کردند. این بیادبی را نسبت به آن حضرت صلی الله علیه وسلم. بعضی میگن نه، اونا همین راعینا می گفتند، راعینا از رعونت است، به معنی حماقت، نادانی، علیاذ بالله معنیش میشه نادان ما، چون اونا یک معنای بعیدی، معنای دیگری در نظر میگرفتن. خدای عزوجل تذکر داد به اصحاب و به مؤمنین که شما راعینا نگویید که کسی سوء استفاده بکند از این کلمه، شما انظرنا بگویید. ببینید ما از اینجا میتونیم استنباط بکنیم گاهی یک کلمه ای هست که از نظر شرعی امکان داره مشکل داشته نباشه،
اما دیگه کسانی هستن میان سوء استفاده میکنه از اون کلمه. خب برای ما هم درست نیست اون رو بگیم. مثلا یک کلمه ای هست که معنای شرکی نداره، اما بعضی ها اراده شرکی میکنند، بعضی ها سوء استفاده میکنند، بعضی ها از این کلمه سوء استفاده میکنند. پس برای ما اهل توحید هم درست نیست اون کلمه را بگیم که سوء تفاهم و سوء معنا ایجاد بشه. چه برسد اون کلماتی که تو اونها بوی شرک هست، اونها به طریق اولاد استفادهشون هیچ جایز نیست. بله، الله عز وجل می فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا، ای مؤمنان راعنا نگویید، و قولوا انظرنا، و بگویید ای پیغمبر به ما نگاه کن. انظرنا بگویید بجای راعنا. و اصلا بهتر از همه اول خوب گوش کنید، واسمعوا، خوب توجه کنید، گوش کنید تا بفهمید، نیاز به تکرار نباشه. اما این کافرانی که توهین کردند و بی ادبی کردند، الله می فرماید وللکافرین عذاب علیم، برای این کافران عذاب دردناکی هست، عذاب دردناکی هست. ما یود الذین کفروا من اهل الكتاب ولا المشرکین. اینجا خدای عزوجل سرزنش می فرماید این کفار و مشرکین را. دوست ندارن کسانی که کفر کردند. من اهل الكتاب، من بیانی است، بیان الذین کفروا. الذین کفروا کیند؟ یعنی من اهل الكتاب، اهل کتاب، ولا المشرکین، و نه مشرکین. یعنی خواه اهل کتاب باشن خواه مشرکین، اینا دوست ندارند ان ينزل علیکم من خیر من ربکم، این که نازل بشه هیچ خیری از جانب رب شما. تمام انواع خیر را برای شما نمیپسندند، دوست ندارند. به همین خاطر شما بهانه به دست ندهید، ترک بکنید راعینا را از این به بعد. و اونها از چه ناراحتن؟ از این ناراحتن که چرا این وحی بر آن حضرت صلی الله علیه و سلم آمد. والله یختص برحمته من یشاء، الله اختصاص میده با رحمتش هر کسی را که بخواهد. والله ذو الفضل العظیم، خداوند عزوجل دارای فضل عظیم هست. خب یکی دیگر از اشکالات موضوع نسخ است. من در رابطه با نسخ خدمت شما کوتاه عرض بکنم. نسخ به معنای اینه که قبلا یک حکمی بوده، اون حکم چی شده؟ حکمش زمانش تمام شده، جایگزین اون حکم یک حکم جدیدی هست، یک دستور جدیدی هست. قبلا مثلا اجازه بود این کار را انجام بدهید، الان منسوخ شد، نه از این به بعد انجام ندهید. نسخ اصلا در تمام ادیان بوده و اصلا نسخ بین ادیان هم بوده. یعنی یه پیغمبری، اصول پیامبران همه مشترک است. یه پیغمبری بوده، اون پیغمبر شریعتی داشته، منظور از شریعت فروع هستند، احکام هستند، مثل نوح علیه السلام. پیغمبری دیگر که آمده مثل سیدنا ابراهیم آمده، این دیگه اون شریعت را نسخ کرده، ناسخ اون شریعت بوده، یه شریعت جدیدی، احکام جدیدی آوردند. هر پیامبری که بعدا می آمده، البته انبیا نه، رسول. فرق نبی و رسول اینه که نبی که آمده همون شریعت پیغمبر گذشته را چی می کرده؟ همون تبلیغ می کرده. رسول اینه که اصلا این داره یک کتاب جدید مستقل، شریعت جدید. رسول کم هستند، انبیا زیادند. همه عرض کنم که رسول نبی هستند، اما همه انبیا رسول نیستند. خب هر رسولی آمده ناسخ شریعت گذشته بوده. موسی علیه السلام که آمده شریعت جدیدی آورده،
تورات را آورده. لذا هر چی در گذشته بوده همه منسوخ شده، یک شریعت جدید. عیسی آمده دیگه تورات منسوخ شده، زمانش تمام شده، زمان انجیل. محمد صلی الله علیه وسلم آمده دیگه تورات و انجیل و زبور و صحف ابراهیم و صحف موسی همه منسوخ. الان دور قرآن است. اما همه ادیان نسخ را قبول دارند به غیر از یهود. یهودی ها میگن در دین یهود دیگه نسخ نیست. به چه معنا؟ به همین خاطر بعد از موسی و بعد از تورات نه هیچ پیغمبری را قبول دارند، انبیا را قبول دارند، رسول را قبول ندارند. انبیاء بنی اسرائیل عرض کردم 4000 تا بودند. عیسی را به همین خاطر قبول نداشتند که آمده و تورات را منسوخ میکنه، شریعت موسوی را منسوخ میکنه. لذا عقیده یهود امروز هم همینه که بعد از یهود دیگه نسخ وجود نداره، هیچ پیغمبری نمیتونه که بیاد و تورات را منسوخ بکنه. لذا نه عیسی را قبول دارند نه محمد صلی الله علیه وسلم را به همین خاطر قبول ندارند. پس این نسخ بین ادیان است و نسخ بین احکام را هم قبول ندارند. میگن یعنی چه؟ اول یک دستوری صادر میشه، بعد اون دستور تمام میشه، یک دستور جدیدی، مگر پشیمان میشید؟ الله عزوجل در این آیه جواب میده که نسخ هم مطابق شرع هست هم مطابق عقل است. شما هم میدونید مطابق عقل است، دنیا هم میدونه. مثلا یک امت جدیدی هست تازه آمده بر مسیر ایمان، ابتداعا دستورات چی داده میشه؟ دستورات ابتدایی. کم کم این مرحله تربوی تربیتی کم کم پیش میره. آقا بعد از این مدت این حکم، به جای این حکم این حکم، به جای اون حکم این حکم. مثلا شما ببینید در باب حرمت شراب روز اول گفته نشد که شراب حرامه. کم کم اول درباره شراب یسألونک عن الخمر والمیسر، درباره شراب میپرسند، بگو که هم منافع داره هم مضار داره، اما و اسمهما اکبر من نفعهما، گناهش ضررش از نفعش بیشتره. این اول یه مقداری فهمیدن که شراب یه چیز جالبی نیست. بعد حکم بعدی آمد، یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى، شراب میخورید بخورید، در وقت نماز از این به بعد ممنوعه. این حکم آمد. کم کم قباحت و شناعت و زشتی شراب بیشتر در دل. بعد حکم سوم آمد. ببین کسی را که میخواهید تربیت بکنید تدریجا، اول فقط حکم نماز، دیگه حکمی نبود. بعدا روزه هم آمد، زکات هم آمد، حج هم آمد. اول جهاد نبود، جهاد بعدا آمد. به هر حال احکام همین طور برای کسی که تربیت بکنیم. شما ببینید یک حکومتی تازه که تشکیل میشه قانون اساسی جدید برای خودش داره، اون قانون حکومت گذشته را قبول نداره. قانون که میاد برای مردم یه بخشنامه میاد که همه مردم اینگونه رفتار بکنند درباره هر چیزی، درباره قوانین رانندگی، درباره اصلا قوانین مدنی، چیزهای دیگه. بعد از مدتی 6 ماه میگذره، بخشنامه میاد که از این به بعد اون بخشنامه مدتش تمام شو، از این به بعد به این بخشنامه جدید عمل کنید. تکمیل لازمه، تکمیل این چیزها هست. هر چیز رو بخوایم کامل بکنیم اول یه چیزی دستور داده میشه، بعد اون دستور تمام میشه، دستور دیگه میاد، دستور دوم تمام میشه، دستور سوم میاد. پس دین اسلام که تدریجا داره تکمیل میشه تا اون روزی که الیوم اکملت لکم دینکم اعلام میشه. لذا کم کم احکام اضافه کم میشه، آیات منسوخ میشند، آیات جدید جایشون میاند. این به هر حال هم مطابق عقل هم مطابق شرع و دستور خداست. یهود این را قبول نداشتند. الله این را جواب میده. الله میفرماید ما ننسخ من آیت، آنچه که ما منسوخ میکنیم از آیه‌ای
تلاوتش را اصلا منسوخ میکنیم او یا حکمش را منسوخ میکنیم او ننسها یا فراموشش میدیم از ذهن شما. جوابش جایگزینش نأت بخیر منها، می آوریم بهتر از اون، او مثلها یا مثل آن، یعنی چیزی شبیه آن یا بهتر از آن می آوریم. لذا چرا دستور خدا را چی شما ایراد میگیرید که منسوخ چرا شده و چرا آیه جدید به جایش آمده؟ الم تعلم ان الله علی کل شیء قدیر، آیا نمیدانی که خداوند بر هر چیز قادر است؟ ببین نأت بخیر منها زیرش بنویسه جواب حکیمانه، این یعنی مطابق حکمت خداست که یک دستوری را از بین میبرد، دستوری دیگری جایگزینش بهتر از اون را میارد. الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض، این جواب حاکمانه هست، بنویسی جواب حاکمانه. مگر نمیدونی خداوند پادشاه مطلق است، هر چی بخواهد انجام میده؟ چرا اعتراض میکنی؟ الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض، آیا نمیدانی که همانا برای الله است پادشاهی مطلق آسمان ها و زمین؟ و ما لکم من دون الله، و نیست برای شما بغیر از الله من ولی ولا نصیر، هیچ حامیه، هیچ یاوری، ولا نصیر، هیچ کمک کننده ای. پس هر چی که خداوند حکم می کند باید در مقابل اون تسلیم بشید. ام تريدون ان تسألوا رسولكم، ام بمعنی بل هست، اینجا تحذیر است از بعضی از عواقب. بلکه شما میخواهید از پیغمبرتون سوال بکنید کما سئل موسی من قبل، همانگونه که از موسی سوال کردن. بعضی چیزهای بی ربط یهودی ها میخواستند از پیغمبر، بعضی چیزهای بی ربط و بیجا از پیغمبر میخواستند. عرض کنم که الله عزوجل میفرماید شما از موسی هم چیزهای بی ربط و بیجا میخواستید. مثلا موسی علیه السلام را گفتن که ما باید خدا را ببینیم، از پیغمبر هم شبیه اینها میخواستن. بعضی اینجا در تفسیر این آیه گفتن بعضی از منافقین یهود بودند، منافقین به ظاهر مسلمان بودند، گرچه بعضی گفتن بعضی از مسلمانان ابتدا نمیدونستن، ولی غلطه. صحابه‌ای که تربیت یافتگان مکتب رسول الله باشند، توحید در اعماق دل اونها جا گرفته، اونها هیچ وقت چنین خواسته ای را مطرح نمی کنن. اینا کی بودن این خواسته را مطرح کردن؟ منافقین یهود. دیدند که بعضی از مشرکین چی دارند؟ ذات انوات دارند. ذات انوات چیه؟ یه درختی را مقدس می دونستند و بر اون درخت آویزان می کردن لباسهای خودشون را، پارچه های خودشون را، شمشیرهای خودشون را، اسلحه خودشون را، و معتقد بودن اینجا وقتی که این آویزان بشه متبرک میشه. برای چی میشه؟ متبرک میشه. لذا بعد از اون ما اگر بجنگیم این شمشیر ما را حفاظت میکنه، این درخت، این تبرک در حفاظت ما تأثیر داره. لذا بعضی از منافقین گفتن یا رسول الله همونطور که اونها درخت ذات انوات دارند برای ما هم یک جای تعیین بکنی که ما هم همین کار را بکنیم. الله عزوجل سرزنش فرمودن شما میخواهید از پیامبر من همون چیزی بخواهید که بنی اسرائیل از موسی خواستند؟ بنی اسرائیل از موسی چی خواستند؟ به محض اینکه از دریا رد شدند، وارد صحرای سینا شدند، اونها یه جایی دیدند که یک گروهی نشسته بتی را عبادت میکنند، تمام دوروبر اون بت جمع شدند، معتکفند، تمام دوروبر اون بت جمع شدند. چی گفتن بنی اسرائیل؟ گفتن یا موسی اجعل لنا الها کما لهم آلهه،
برای ما هم خدایی که ما ببینیم اطرافش جمع بشیم تعیین بکن، چنانچه این قوم بت پرست داره. موسی گفت قال انکم قوم تجهلون، واقعا شما جاهل و بیخرد هستید. لذا الان این منافقینی که ذات انوات خواستند، الله عزوجل سرزنش میفرماید ام تريدون، آیا شما میخواهید ان تسألوا رسولکم، از رسولتون بیجا سؤال و خواسته مطرح کنید، کما سئل موسی من قبل، همان گونه که موسی خواسته شد قبل از این، از موسی خواستند که اجعل لنا آلهة، بعد از اینکه خدا ایمان و توحید را داده دوباره کفر میخواهید. و من یتبدل الکفر بالایمان، هر کسی تبدیل کند کفر را در مقابل ایمان، فقد ضل سواء السبیل، همانا این انسان گمراه شده از راه راست. و ببینید این مسائل را کیها بودن که مطرح میکردن؟ یهود بودن، منافقین به لباس یهود. حتی این اشکالات و شبهات را همونا مطرح میکردن. هدف اونها چی بود؟ الله عزوجل اینجا هدف اصلی اونها را بیان میفرماید. ود کثیر من اهل الكتاب، دوست دارد بسیاری از اهل کتاب، لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، لو مصدریه هست، این که برگردانند، یعنی برگرداندن شما را بعد از ایمان شما به کفر دوست دارند. حسدا من عند انفسهم، این حسدی هست از جانب اونها، چون که دین موسی نماند، همه به کفر رفتن، به شرک رفتن. اونها دوست دارن شما هم به کفر و شرک بروید. چرا؟ حسدا من عند انفسهم، حسدی از جانب اونها. من بعد ما تبین لهم الحق، بعد از اینکه حق برای اونها واضح شده، لذا دوست دارن که شما به کفر برگردید. خب چنین کسانی که برای ما و برای دوستان ما کفر میخواهند، نباید با اینها جنگید؟ نباید با اینها جهاد کرد؟ بعضی میگه هنوز حکم جهاد نازل نشده بود. الله میفرماید فاعفو عنهم، فاعفو واصفحوا، شما عفو کنید، درگذر بشید، حتی یأتی الله بامره، حتی که خدا امرش را بیارد، یعنی دستور جهاد بده. ان الله على كل شيء قدیر، بدون شک خداوند بر هر چیز قادر است. پس خدا قادر است، دستور جهاد هم میده، ولی شما صبر کنید، تحمل داشته باشید. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، بنویسه بیان امر مصلح. الله عزوجل امری از امور مصلح را چی میفرماید؟ اینجا دستور میده. همیشه وقتی که میخواهیم به بقیه احکام، به بقیه دستورات خوب عامل باشیم، خوب پایبند باشیم، یکی از امور مصلح مثل نماز، روزه، الله دستور میده که این آمادگی ایجاد میکنه. مثلا نماز و زکات آمادگی ایجاد میکنه برای جهاد. چطور؟ در نماز چی هست؟ تمرین بدنی هست. در زکات تمرین مالی هست. وقتی که جهاد میری باید مال بدی، باید اطاعت بکنی از امیر. در نماز یک امیر تعیینه، او رکوع میکنه شما رکوع میکنید، او سجده میکنه شما سجده میکنید، او قیام میکنه شما قیام میکنید. پس این تمرین بدنی هست. مال هم در زکات میدی. اینها را پس فعلا این امور مصلح را انجام بدید تا آمادگی جهاد پیدا بشه. الله میفرماید و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة، نماز را قائم کنید، برپا بدارید و زکات بدهید. و این را بدونید هر کار خیری بکنید ضایع نمیشه. و ما تقدموا لانفسکم، آنچه که تقدیم کنید برای جانهایتان، برای خودتان، من خیر، از هر خیری، تجدوه عند الله، میابید او را نزد خدا، یعنی ثوابش را نزد خدا میابید. ان الله بما تعملون بصیر، این علت است. همانا الله عزوجل به آنچه که شما عمل میکنید من خیر و شر بصیر است. پس وقتی که خدا بیناست، میبیند، برای خدا این عبادات را انجام بدهید.
وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى. بعد از اینکه شبهات یهود جواب داده شد، تمام اشکالات یهود جواب داده شد، حال الله عزوجل سرزنش می فرماید بر اونها با نقل قول اونها. سرزنش و زجر با نقل قول است. اونها عرض کنم که دو تا اینجا نقل قول است. یکی این که یهودی ها می گفتند به بهشت کسی میره که فقط یهودی باشه، غیر از یهودی هیچ که نمیره. بعض نصارا می گفتن غیر از نصرانی و مسیحی هیچ که نمیره. الله می فرماید این امانیشون هست، این آرزوهای باطل و تخیلات اونها هست. اگر راست میگه دلیل بیارید. و بعدا الله ذکر می فرماید چه کسی به بهشت میره، مستحقین بهشت را. دوم اینکه اونها هم دیگر را هم قبول نداشتند. این نیست که هم دیگر را هم قبول داشتند. هم دیگر را هم یهودی میگفت مسیحی و نصرانی او بر باطله، بر هیچ چیزی نیست از حق. مسیحی یهودی را میگفت او بر باطله. الله عزوجل زجر با نقل قول میفرماید وقالوا ای الیهود و النصارى، هر تو میگفتن یهودی ها و نصرانی، هر کی در حق خودشون، لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى، داخل بهشت نمیشه هرگز مگر کسی که یهودی باشد. این قول یهود است. او نصارى، این قول نصارى است. نه اینکه هر دو را قبول داشت، نه هم دیگر را هم قبول نداشت. نه، آیه بعد میگه تلک امانیهم، این آرزوهای باطلشون هست. ای شهواتهم الباطل التي تمنوها، یک شهوت باطل و آرزوی باطلی که اونها تمنایش را داشتند. الله این رد کرد و از اونها دلیل خواست. قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین، مطالبه دلیل. بیاورید برهان و دلیلتون را اگر راست میگویید. اونطور نیست که شما میگید آقا چطوره؟ بلا، بلکه حقیقت اینه. من اسلم وجهه لله، اون کسی که تسلیم بکند خودش را برای الله، بنویسید در عقیده و عمل، هم از نظر اعتقادی هم از نظر عملی، کاملا تسلیم الله بشه. و هو محسن، و شرط دوم، و در این راستا محسن باشد، یعنی مخلص نه منافق. بنویسید و او چی باشد؟ مخلص باشد نه منافق. این بهشت را کسب می کند فله اجره عند ربه، برای این انسان اجر او هست، پاداش نیکش هست نزد ربش. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، بر آنان هیچ خوفی نیست و آنان غمگین هم نمی شوند. غمی برای اونها نیست. غمگین بر مفارقت دنیا بنویسید، یعنی بعد از اینکه دنیا را ترک بکنن ناراحت نمیشند، به خاطر اینکه در بعد از مرگ خدا خیلی نعمت ها بهشون میده که دنیا اصلا پوچه در مقابل اونها. خب این یک زجر بود، زجر اول بود با نقل قول. و قالت الیهود، این زجر دوم. هم دیگر را هم قبول نداشتن. و قالت الیهود لیست النصارى على شیء، یهود می گفت نیستن نصارا بر هیچ چیزی، یعنی نصرانی بر دین حق نیست. و قالت النصارى لیست الیهود على شیء، نصرانی می گفت نیست یهودی بر هیچ چیزی. على شیء، شیء معتد به، چیزی که ارزشی داشته باشد از نظر دین، یعنی بر مسیر قابل اعتداد و ارزشی نیست. و هم یتلون الکتاب، اینا کتابای خودشون رو هم میخوانند، با وجودی که اهل کتابند، اهل علم و سوادن، اینطور میگویند. اون بی سوادها و اون جهلای مکه هم همین میگویند. الله میفرماید كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، همچنین میگویند کسانی که نمیدانند، یعنی جهلا، بی سوادها، مثل قول اینها.
مثل قول اینها در چه چیزی بنویسید بلا دلیل. اینا که اهل علمند و اهل کتابند بدون دلیل سخن میگویند، اونها هم مثل اینا بدون دلیل. یعنی این یهودی ها، این مسیحی ها که خودشون را اهل کتاب میدانند مثل همون مشرکین هستند. هر سه گروه هر ادعای میکنن بدون دلیل. الله میفرمد فالله یحکم بینهم یوم القیامه، خداوند فیصله میفرمه بین اینها در روز قیامت، فیما کانوا فیه یختلفون، در آن چیزی که اینها در آن اختلاف داشتند. اونها در چه چیزی اختلاف داشتند؟ درباره توحید، درباره حقانیت. هر یکی خودش را حق میداند. در روز قیامت خداوند عملا فیصله میفرماید. و عرض کنم که اونجا الله تعالی نشون میده حق کی بود، باطل کی بود. و من اظلم ممن منع مساجد الله، اینجا زجر سوم هست، زجر و سرزنش سوم با نقل قول هست. الله میفرماید چه کسی ظالمتر از اون کسی که من میکند بندگان خدا را از مساجد خدا. منظور از اینها کی هست؟ ببینید بعضی گفتند که مشرکین هستند که مسلمان ها را نمی گذاشتند قبل از هجرت، بحثش بود، در مسجد الحرام نماز بخوانند، یا بعد از هجرت در سال حدیبیه نگذاشتند که به طواف برند، به طواف مسجد الحرام، طواف خانه کعبه برند. اونها مراد هستند. بعضی میگن که یهودی ها هستند، بعضی میگن مسیحی ها هستند. خلاصه هر یک مصداقی ذکر میفرماید. الله میفرماید، مفسرین میفرمایند که از ظاهر آیه معلوم میشه عموم. عموم یعنی چه؟ یعنی هر کسی که صفتش این باشد شامل او میشه، چه مشرک مکه بوده، چه یهود مدینه بوده، چه مسیحی بوده، چه کسی که در این زمان بندگان خدا را به مساجد خدا نگذارد. ظاهر آیه عموم است. پس این آیه را خاص نکن بگو درباره قریش است. اون وقت کسی که میشنوه فکر میکنه قریش است، در این زمان کسی نیست. نه، الله معلوسی فرموده ظاهر الآیت العموم فی کل مانع. ظاهر آیه چی هست؟ عام هست. هر کسی که مانع مسجد شامل حال او میشه. و فی کل مانع و فی کل مسجد، هر مسجدی که باشد. و خصوص السبب لا یمنعه، بالفرض اگر یه وقتی سبب خاصی دارد، مثلا مراد آیه مشرکین مکه هستند، خب اون سبب خاص مانع نمیشه که آیه را به جای دیگه ما تطبیق ندهیم. هر کسی که این وصف را داشته باشه این آیه تیری هست به قلب او. هر کسی که مردمان را نگذارد از خواندن نماز در مساجد الله. الله می فرماید و من اظلم ممن منع مساجد الله، چه کسی ظالمتر از اون انسانی که باز می دارد از مساجد خدا. مساجد الله بنیست مبدل منه، از چی مسجد باز می دارد؟ ان یذکر فیه اسمه، از اینکه نام خدا در اون مسجد زیاد بشه. خاصتا بنویسید اسم خدا فقط، یعنی از این باز می‌داره که تو مسجد توحید بیان بشه، تو مسجد فقط یک خدا فریاد زده بشه، از این باز می‌دارد. ان یذکر فیه اسمه و سعی فی خرابها، و سعی می‌کند در خرابی مسجد. ببین آبادی مسجد با چی هست؟ با نام خدا، با توحید. این سعی میکنه در خرابی، یعنی در فساد، سعی میکنه اونجا شرک بشه. الله عزوجل درباره خود اینها میفرماید اینها ممنوع هستند، اینها اجازه ندارن وارد مسجد بشن. اولئک ما کان لهم ان يدخلوها، این افراد نیست برای اونها اجازه این که داخل مسجد بشن الا خائفین،
مگر با ترس. با ترس دو معنا داره، یا اینکه یعنی اگر یه وقتی مخفیانه بیاند ها شما پیش شما اصلا شما نگذارید اینها را، یا الا خائفین، بعضی گفتن خائفین من عذاب الله، که خودشون میان بترسن که خدا ناگهان اونها را عذاب نده. خب ثمره دنیوی و اخرویشان را الله بیان میفرماید لهم فی الدنیا خزی، برای اینها در دنیا هم رسوایی هست، و ولهم فی الاخرة عذاب عظیم، برای اینها در آخرت هم عذاب عظیم هست. ولله المشرق والمغرب، حال اگر مسجد نشد تمام جهات مال خداست، برای الله است مشرق و مغرب. منظور از مشرق و مغرب خواه مشرق خواه مغرب، یعنی تمام جهات، هر جا بودید از همون جا نماز بخوانید. فاینما تولوا، به هر سمتی گشتی فثم وجه الله، به همان سمت هست ذات الله. یعنی هر جا وقتی که برای شما حتی قبله میسر نشد، به هر سمت و سویی که نماز خواندی خدا هست. ان الله واسع علیم، الله عزوجل واسع هست، یعنی خدای عزوجل در برگیرنده همه چیز هست. این نیست که خدا العیاذ بالله به یک جهتی منحصر باشد، در یک جهتی هست در جهات دیگه نیست، نه واسع هست. علیم، خدا همه چیز را میداند، لذا هم علمش وسیع هست، هم قدرتش وسیع هست، هم ذاتش وسیع هست. لذا هر جا شما نماز بخونید به هر سمت و سوی باشد فثم وجه الله، الله به همون سمت هست، نماز شما را قبول می کند، اخلاص درون شما را